هفت گروه هستن که زیر سایه عرش خداوندی ازشون حفاظت میشه، روزی که هیچ سایه‌ای نیست مگر سایه عرش خدا. هفت گروه هم حساب بکنیم من و تو از این گروه ها هستیم یا نیستیم. امام عادل، پیشوای عادل، فرمانروای عادل امروز وجود داره؟ امروز سراغ داره در جایی؟ پادشاهان امروز وقتی میرن، چه اونایی که رهبران کشورهای اسلامی هستن چه اونایی که رهبران کشورهای کفرن، وقتی جایی میخوان برن 100,000 200,000 نیرو رو میفرستن که خیابونا و راهها و افراد رو چک کنن. حضرت عمر درخت میخوابید، نعلینش زیر سرش بود رو خاک. وقتی که سفیری آمد دنبال خلیفه میگشت، رفت تو مدینه، گفت خلیفه کجاست؟ گفتن که دیدیم که از شهر خارج شده. رفت این طرف اون طرف، زیر درخت کناری کهوری دید که گفت همین خودشه، همون که خوابیده. دستش یا نعلین زیر سرش خوابید، بالا سرش ایستاد گفت عدلت فنمت، عدالت کرد که اینطور راحت خوابید. عدلت فنمت. امام عادل خیلی کمیابه، نیست، الان نیست، همش ادعاست، هر کسی ادعا بکنه، تو هیچ جای دنیا الان امام عادل جزو نوادر و کمیابه. شاید تو بعضی قبایل باشه، فرماندهان قبایل، جاهایی که حالا خیلی خیلی کمیابه، در حد پادشاه یک مملکتی. این یکی که من و تو که درویشیم دیگه، من و تو که فرمان روا نیستیم. خدا رو چی دیدید؟ شاید تو یکی از بچه های ما امام المسلمین شد. یکی از دعاهای عباد الرحمن وجعلنا للمتقین اماما، کسی نمیدونه. شاید یه مجاهدی شد، فرماندهی شد. امیدواریم که بالاخره حکام مسلمین عادل باشن و خدا ترس باشن. حالا دومی نگاه کنیم، هست میارم و شاب نشأ فی طاعت الله، جوانی که در طاعت خدا نشأت کرده، رشد کرده، از بچگی در خانواده به دنیا آمده که پدر و مادرش خدا ترس بودن، مواظبش بودن. اینا هستن یا نیستن؟ خیلی زیادن. شاب نشأ فی طاعت الله. جوانا اگر نیستن تلاش بکنن که باشن. این یکی از 7 گروهه که همه میتونن باشن. شاب نشأ فی طاعت الله، رشد و نموش و بزرگ شدنش تو طاعت خداست. این هم یه گروه هم. شاب نشأ فی عبادت الله عز وجل، رشد کرده در عبادت خداوند عز وجل. و رجل قلبه معلق بالمساجد. ناکن سومی هستیم یا نیستیم؟ و مردی که قلبش معلق، مرتبط به مسجد. آیا شده که مثلا نماز صبح بخونید تو مسجد، برید همجور تو محل کارت، بازارت، تو زمین کشاورزی، رو قایقت، کی بشه که اذان ظهر بگه که سری برم به مسجد؟ این بهش میگن رجل قلبه معلق بالمساجد. یا نماز فلان خواندید رفتید، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه کسی که نماز خونده رفته خونه به انتظار اذان که نماز بعدی کی اذان میگه، مثل این که در نمازه. از این دیگه فضل بالاتر. و هر کسی نیم ساعت زودتر رفت مسجد به انتظار نماز نشست که نماز اقامه بشه، اون نیم ساعتی که نشسته مثل که تو نمازه. بعضی از عزیزان الان دارن تمرین وابستگی میکنن به خانه خدا و وابستگیشون از چیزهای دیگه، شب نشینه ها و فلان. شب بیاید اینجا تو نماز شب میبینید جوانای کسی چپ چپ هم بهشون نگاه نمیکنه، حالا ریشش چطوری درست کرده، موش چطوریه. بعضی عزیزان به من میگن که تو تذکرشون بده، این بعضی با تک‌پوش میان مسجد، وقتی میرن رکوع میرن سجود. حالا عزیزی
بعد از این همه مدت آمده، من روز اول میگم که تک‌پوش نپوشید بیا مسجد، هر کسی میخواد تک‌پوش بپوشه بره. دلش احساس نیاز به خدا کرده و دلش هوای خدا کرده، وگرنه نیمه شب با موتور سپشت نمیانه. من گفتم که اگر پدرانشون شب بیان تو نماز شب تو مسجد ببینن بچه هاشون، باور بکنید پدرانشون نمیان، این جوانا میان. اگر بیان از نو شهاده به اسلام میدن. نمردین همچی چیزی دیدیم الحمدلله. همه جا جوان پره مسجد و مساجد هم نورانی شده با حضور جوانا. حالا پیر خود دیگه باید بیاد دیگه. البته اونا هم سرور ما هستن، بزرگ ما هستن، ستونی هستن باور کنید. ما همیشه یاد بزرگانمون میکنیم، پدرانی که بودن خیلی خلوت کردن، یکی بعد از دیگری به رحمت خدا رفتن، خدا رحمتشون بکنین. مسجد آباد بود، همیشه سالخوردگان و پیرمردا و پدران وقتی حالا چه تو خونه چه تو مسجد به رحمت خدا میرن، مثل که یک ستونی میفته. خدا عاقبت همه ما و شما به خیر خاتمه بکنه و مرگ روسفیدی نصیبمون بشه. و رجل قلبه معلق بالمساجد، در حدیث آمده که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده اذا رأیتم الرجل یعتاد المساجد فاشهدوا له بالایمان. سبحان الله، این دیگه چیه؟ اگر دیدی که مردی معتاد مسجده، همتون گواهی بدی که اون مؤمنه، درنگ نکنید، گواهی بدی که اون مؤمنه. معتاد که همیشه با تریاک و سیگار و مشروب است. اذا رأیتم الرجل یعتاد المساجد، معتاد چیزهای خوب بشه، نه معتاد گرد و هروئین و بنگ و حشیش و پان و نان و نمیدونم. محتاجه و معتاد چیز خوب، احساس نیاز به چیزهای خوب بکنیم که احساس بکنیم خوبی ها تو زندگیمون کمه. اگر کم با چی کارش کنیم؟ باید خوبی ها رو افزایش بدیم و احساس بکنیم که اشتباه ها و بدی ها تو زندگیمون خیلی زیاده، از سر و کلمون داره میباره، کمش کنیم. دختر بچه آوردن خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم، معذرت میخوام، شپش از سر و کلش میدید، همینجور سرشو تکه تکه میکرد. گو چی کارش کنیم؟ پیامبر دستور داد که چلش کنید، راهی دیگه نداره. تا تیغ زدن به این جون و این نفس آرام گرفت. شما فکر میکنید گناه ها مثل شپش نیستن؟ از شپش بدتر. شپش پوست رو میخاره، یه مقدار خون میخوره، ولی گناه دل رو تاریک میکنه. وقتی دل تاریک شد دیگه خدا توش نگاه نمیکنه، دیگه فرشته روش بر میگردونه. کلا بران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون. نذارید دل ران بشه. ران منظور این پا نیست. کلا بران علی قلوبهم یعنی از بس این نکته های سیاه تو دلش زده شده و با اون لاک پاک کن. اون لاک سفید نیامده این نکته های سیاه و پاک بکنه. نامه وقتی به کسی می‌نویسه اگر یه خط خوردگی بلافاصله لاک میزنه پاک میکنه، ولی این نکته های سیاه با توبه پاک نمیکنه. همین جوری که بعد از دیگری تا این که کل قلبش نکته ها سیاه در بر گرفته، دیگه خلاص، دیگه هیچ موعظه و پندی در اون تاثیر نداره. نگذارید که دلها به اون جا برسته که دیگه نتونیم توبه بکنیم. بعضی موقع آدم تعجب میکنه، رفیقش مسلمان زاده یه حرفای زشت و فوش به خدا میده، تعجب میکنی به پیغمبر بدی بیرا میگه. این همین نکته های سیاه اونقدر زیاد شده که دیگه تو دست پات میلرزه. خیلی آدم با تقوا و کاملی نیستی، خودت هم ضعف داری، ولی دست پات میلرزه در مقابل جرأت اون. کلا بران علی قلوبهم. خب حالا چند تاش هستیم تو تصور خود نگاه کن. چند تا اولی هستید امام عادل قبلین. دعا بکنید تا خدا حکام مسلمین رو عادل بکنه. و شاب نشأ فی عبادت الله، جوانی در طاعت خدا رشد کرده، دعا بکنیم که از اینا باشیم. سوم و رجل قلبه معلق بالمساجد، دعا بکنیم تا قلب ما و دل ما همیشه معلق وصل باشه تو خانه خدا، نورانی خواهیم شد. چند تا شد؟ 3 تا، 2 تاش که حتما هستید.
اگه کامل نیستید 50 هستید، 40-60 هستید، 30-70 هستید. ولی ما خوشبینیم میگیم 70-30 هستید. 70% تو هستید، جزوی این جوانا هستید، دلت معلق به مسجد. گاه وقتی این گاه وقتی رو تمرین بکنیم انشالله چه درستش بکنیم، درست میشه انشالله. اگه برای هم دعا بکنیم، کمک هم بکنیم و هم تذکر بدیم، درست میشه. گروه چهارم، و رجلان تحابا فی الله اجتماع علیه و تفرقا علیه. این موضوع بحث ماست و موضوع این بابه. دو تا برادر با هم جمع شدن به خاطر خدا و با هم از هم جدا شدن به خاطر خدا. من و تو هستیم یا نه؟ اگه خاطر من میخوای این نخسیگار رد نکنم. چرا مشروری شدی؟ از تو رو دوستم در نرفتم. چرا سیگاری شدی؟ دوستم ازم خواهش کرد یه پیکی با هم بذاریم. بابا دنیا دو روزه، کیف بیا کیف میکنیم بابا، جوونیم، پول داریم، کیف میکنیم. حالا اگر کیف آخرش ایدز باشه و کیف آخرش ابولا و نمیدونم سوزاک و اگه کیف نمیدونم آخرش تاریکی تو صورت و اگه کیف آخرش بی آبرویی و اگه کیف آخرش تا آخرش برو، این کیف باشه خود من نمیکنم که کیف. خدا یه کیفی بده که لذت ببریم، ایمانی بده که شیرینیه اون ایمان و اون اعمال رو تو دلمون بچشیم. خدا یقینی بده که تو این راه شک نکنیم، ایمانی بده که از این راه خسته نشیم، همیشه نشاط داشته باشه، نه یک روز این طرف یک روز این طرف، خودش هم نمیدونیم کجاست. و رجلانه طوری برخورد کن که بشه رود حساب کرد. هستی یا نیستی؟ حالا ببینیم چی میشه، حالا ببینیم. پیامبرم سوال کرده، پیامبران همه سوال کردن از رفقاشون، از امتشون. حضرت عیسی گفت من انصاری الله، جمع کرد قال الحواریون نحن انصار الله. حواریون گفتن ما هستیم، دین خدا رو نصرت میدیم. گفت هستیم؟ گفتن هستیم. رو شما حساب باز کنیم بعد از خدا؟ رو شما حساب باز کنیم. پیامبرم تو غزوه بدر هی گفت اشیروا علی ایها الناس، مشورت به من بدید. حالا 900 نفر اسلحه به دست آمدن، ما 300 نفر دست خالی. هی اشیروا علی ایها الناس، مشورت بدید. انصار فهمیدن که منظورشون انصاره، چون انصار اهل مدینه گفته بودن ما تو مدینه از تو دفاع میکنیم، خارج مدینه نه. الان کجاست؟ بدر خارج از مدینه است. یه انصاری بلند شد گفت یا رسول الله منظورت ما هستیم؟ به ما بگو خودتون رو به این دریا بزنید، تو جده بندازید تو دریا. ما هستیم یا رسول الله. خیالش راحت شد، دعا کرد. اونقدر دعا کرد که این لنگ از رو کتفش افتاد، سپیده زیر بغلش نمایان شد. دسته ملائکه همینجور سرازیر جنگ بحث شد. یک دسته 1000 تا فرشته، فرماندهشون جبرئیل بود، میکائیل بود. خود صحابه میگن در جنگ بدر قبل از اینکه شمشیر ما به گردن مشرکین برسه سرشون میافتاد رو زمین. این شمشیر جبرئیل سریعتر میرفته. اگر به هم تعهد بدیم، رو هم حساب بکنیم برای دعوت، برای دین خدا، برای نجات جوانا، برای ارشاد و راهنمایی، برای کارهای فرهنگی، برای تقویت و نصرت دین خدا و بندگان خدا، باور بکنید که خدا از همه طرف برکت سرازیر میکنه. امدادات غیبی میاد که نمیدونه از کجا میاد. دوستی هامونو به خاطر خدا بکنید. و رجلان تحابا فی الله اجتمع علیه و تفرقا علیه. حدیث دیگه پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند من احب لله و ابغض لله و اعطى لله و منع لله فقد استكمل الايمان. کسی که به خاطر خدا دوست بداره، به خاطر خدا نفرت داشته باشه از کسی، به خاطر خدا بده ببخشه، به خاطر خدا امتناع بکنه، این کسی است که دنبال کامل کردن ایمانشه. امروز نه فردا پس فردا ایمانشو کامل میکنه، همه چیز خدایی میشه. تلاش بکنیم که از این گروه ها چند تا بشیم ان شاء الله، حتما خواهید شد. و رجل دعته امرأة ذات حسن و جمال فقال اینی اخاف الله. و مردی که زنی زیبارو صاحب منصب و جمال، هم موقعیت اجتماعی قوی و هم
زیبایی دعت و به فحشا اونو دعوت میکنه، این میگه خدایا منم جوانم، منم دوست دارم، منم کمبود دارم، منم وسوسه میشم، تنها چیزی که منو باز میداره اینی اخاف الله، ترس از توست. اون داستان 3 نفری که در قوم بنی اسرائیل به غار پناه بردن، پیامبر نقل کرده صلی الله علیه وسلم که 3 تا جوان رفتن به صحرا تفریح و شکار، هوا طوفانی شد، پناه آوردن به غاری، صخره غلتید آمد در غار و مسدود کرد. اون موقع که نه لاسیلکی بود نه بیسیمی چیزی، بالاخره چه مسدود شد. یقین دانستن که هلاکشون حتمیه، گفتن نگاه بکنیم گذشته زندگیمونو یه مروری بکنیم تو ذهنمون، خالصانه دعا بکنیم. توسل نزد اهل سنت 3 نمونه است: توسل به نامهای پاک خدا و صفات زیبای خداوند، توسل به دعای انسان صالحی در حیاتش، از انسان صالحی که به صلاحش اعتقاد دارید و قبولش دارید، ازش تقاضای دعا بکن، در حق دعا بکنه. و توسل به اعمال صالح خودت که امید داری این اعمال مورد درگاه خدا قبول واقع شد، مقبول بوده. یکی از این 3 نفر بلند شد، گفت حالا نوبتی بلند شید برید دعا بکنید. نشست خالصانه دعا کرد: خدایا من دختر عمویی داشتم، سالهای سال دنبالش بودم که تمکین بکنه برای من به حرام. دختر عموم خیلی با تقوا بود، تا اینکه قحطی افتاد، گرسنگی در جامعه افتاد، دختر عموم نیازمند شد. هر وقتی میرفتم طرفش که تمکین بکنه، میگفت از خدا بترس ای پسر عمو. تا اینکه گرسنگی و قحطی افتاد، دختر عمو نیاز مبرم و شدید به من پیدا کرد، آمد پیشم گفت پسر عمو میدونی که وضعیت چه خبره و گرسنگی و قحطی، کمک ما بکن. گفت به همون شرط. هنوز من رو حرفم هستم. سرش انداخت پایین رو رفت، دوباره فشار آورد گرسنگی، دوباره برگشت گفت به همون شرط. بالاخره دختر عمو تسلیم شد. کار به جای باریکی کشید، همون جایی که مرد برای همسرش می نشیند. در اون وضعیت حساس از لباساشون بیرون آمدن، کار به جای باریک کشیده شد. یک دفعه دختر عمو فریاد زد: یا ابن العم اتق الله ولا تفض الخاتم الا بحقها. ای پسر عمو از خدا بترس و این پرده رو کنار نزن مگر با حقش. حقش یعنی همسر شرعی. ترس از خدا اونو بلند کرد، اتق الله اونو بلند کرد، اتق الله ولا تفض الخاتم الا بحقها. پسر عمو بلند شد، لباسشو پوشید، فقط به خاطر این کلمه اتق الله، از خدا بترس. پسر عمو بلند شد و لباسشو پوشید و کلید زندگیش رها کرد و رفت. دستش بلند کرد، گفت خدایا در اون لحظه هیچ مردی نمیتونه بلند بشه. سالهای سال من دنبالش بودم و الان تمکین کرده. خدایا اگر به خاطر ترس از تو نه، به خاطر همین جمله نبود، من نمیتونستم بلند بشم. ترس از تو منو بلند کرد. خدایا اگر تو زندگیم، کل زندگیم همین یک بار به خاطر تو یک کاری انجام دادم، مشکل ما رو حل کن. صخره تکون خورد ولی نمیتونم بیرون بیاد. هی نگاه به بیرون میکنه، نمیتونه. اون 2 نفر آمدن که اون بحثشون دیگه طولانی میشه، ما از مسیر خارج میشیم. اون 2 نفر برید بپرسید. یکی پدر و مادر داشت و یکی هم چه عجیب کارگر، کار کرد پلوش، بعد از چند سال مالش رو تو سرمایه انداخت، طور کامل تحویلش داد. بارها گفته شده. و رجل دعته امرأة ذات حسن و جمال فقال اینی اخاف الله. جوانایی که تو بازارن واقعا ایمان میخوان، جوانایی که تو دانشگاه هم واقعا ایمان میخوان. فکر نکنید دانشگاه جای علمه، دانشگاه جای فتنه و فساد هم هست، جای فساد اخلاقی هم هست، فتنه اخلاقی هم هست، وحشتناک. فکر نکنید فقط پسر دختر رو منحرف میکنه، دختر پسر رو منحرف میکنه. دخترم دختر رو منحرف میکنه. پناه به خدا، باید مواظب باشیم. اما گروه بعدی چندم بود؟ 5م 6م.
و رجل تصدق بصدقه فاخفاها حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه. مردی صدقه داد، در راه خدا انفاق کرد با دست راستش، اونقدر مخفیانه انفاق کرد که دست چپش نفهمید که دست راستش چی داد و کی داد و کجا داد. بعضی از عزیزان میگن که یعنی همه صدقه ها باید مخفیانه باشه که دست چپ و راست نفهمه که چی داد، مبلغش چقدر بود، چقدر داد، کجا داد، به کی داد، در تاریکی شب باشه. یه مقدارش باید اینطوری باشه، یه مقدارش هم باید آشکار باشه. آشکار برای انگیزه ایجاد کردن، برای تشویق کردن، برای ایجاد الگو. پیامبر صلی الله علیه و آله بعضی موقع نیاز بود در جمع صحابه میگفت کی این لشکر رو تجهیز میکنه؟ عثمان دستشو بلند کرد گفت من این لشکر رو تجهیز میکنم. یه چاهی بود ملک یهودی ها بود، مسلمان ها مشکل داشتن، گفت کی این چاه میخره مسلمان ها رو راحت بکنه؟ عثمان دستش بلند کرد. کی این یتیمو، کی این مهمان رو تحویل میگیره ببره خانه، کی این فلان، برای ایجاد انگیزه. پس تشویق هم لازم. به بعضی از انفاق ها عزیزی به من گفت من یک مدرسه قبول میکنم، پولش مبلغش میدم به شما، ولی به کسی نگو که فلانی این پول این مدرسه رو داده. گفتم باشه قبوله. گفت من اهل تابلو و این چیزا هم نیستم. گفتم باشه قبوله، ولی اگر من یه حرفی با شما دارم، اگر من تونستم با این مدرسه شما 4 تا مدرسه دیگه درست بکنم، قبول میکنه که اسمت ببرم؟ گفت چطوری یعنی؟ گفتم میرم با اسم شما 4 تا جوان از رفقای شما رو تحریک میکنم، میگم فلانی یک مدرسه قبول کرد، شما که بیشتر دارید. بارها شده اینطوری، و فلانی مدرسه قبول کرد، فلانی یه مسجد درست کرد، ما خبر نداریم. پس ما که الحمدلله وضعمون بهتره، انگیزه هاش تقویت میشه. یه مسابقه و رقابت خوب، سارع الی مغفرت، پس طبق الخیرات، ما باید مسابقه بذاریم. فلانی رفت سبقت گرفت، همه چی این بعضی موقع تابلو رو مدرسه یا مسجد سبب میشه که پسرش، مثلا این مسجد مال حاجی یوسفه، ما نمیشناسیم حاجی یوسف کیه، شاید پدران ما بشناسن. اگه تابلو داشت که این حاجی یوسف پسر فلان و این پسرش محمد، نوش احمد، اگر این مسجد خراب شده بود، نوش آمد که این مسجد مال جدشه، نوش هم پول داره، میاد چه؟ این جد من اینجا یک مسجد درست کرده. ما با یکی از سیارین میرفتیم توی یک منطقه، بچه گفت اینجا کجاست؟ گفتیم اینجا فلان جاست. گفت بریم مسجد جامعش ببینیم که مسجد جامعش پدر من درست کرده. رفت نگاه کرد، گفت این مسجد چه خیلی قدیمی شده. گفت هر چی خرجش این مسجد بابا من میخوام آباد بکنم، از نو تجدید بنا میکنم. بعضی موقع تابلو لازم هست. اما گروه هفتم، و رجل ذکر الله خالیا ففاضت عیناه، و مردی یا زنی فرقی نمیکنه در تنهایی و خلوت خدا را یاد کرد، اشکانش سرازیر شد، اشکاش از دیدگانش سرازیر شد، دلش پر شد. در تنهایی فقط چه؟ یاد خدا کرد. تنهایی نشسته، یک دفعه گفت الله، دلش پر شد، قلبش رقیق شد، اشکاش سرازیر شد. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند پایی که گرد و غبار راه خدا بهش رسیده، آتش جهنم اونو نمیسوزونه. و چشمی که از ترس خدا اشک ریخته، اگر از ترس خدا اشک ریختی، در خلوت دعا میکردی اشک ریختید، اگر اون اشک حتی به کل صورتت هم بکشید، پیامبر فرموده اون چشمی که به خاطر خدا فقط ترس از خدا گریه کرده، اون چشم آتش جهنم نمیسوزونه. پس این حدیث 7 گروه نام میبره. اون چیزی که ما دنبالش بودیم، رجلان تحاب. پیامبر صلی الله علیه و سلم 13 سال در مکه کسانی که وظیفه عقل و که فکر کردن هست تعطیل کرده بودن و لقب جاهل و جاهلیت گرفته بودن که دختراشون زنده به گور میکردن. هنوز صدای اون دختری که پدرش از مادرش گرفت بردش به صحرا
به دخترش گفت که بابا میریم صحرا تفریح شکار. وقتی رفت اونجا دختر بزرگ شده بود، شروع کرد به چاله کندن، گودالی رو حفاری کرد. گفت بابا چی کار میکنید؟ گفت میخوایم بازی خاک بازی بکنیم با هم دیگه. تو برو تو خاک، من خاک میریزم رود، من میرم تو این گودال. هنوز صدای اون آه نالش داره میاد که زیر اون خاک خفه شد، چون وظیفه عقلشو که فکر کردن بود تعطیل کرده بود. در نتیجه لقب جاهل و جاهلیت گرفته بود و اساس هر تباهی و نابودی هم جهله و رأس کل خطیئه جهل. در نتیجه چه؟ دخترشو تو خاک کرد. گفت بابا بازی میکنیم. کم کم خاک رفت تا کمرش. هی بابا چه کار میکنید؟ تا سینه‌اش. بابا چه کار میکنید؟ داریم بازی میکنیم. تا حلقومش، تا لبش. کم کم لباش دفن شد زیر خاک تا چشمش. هی بابا چه کار میکنید؟ بابا بابا. رفت رو سرش. بابا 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 بابا. ریخت تا اون صدا کم کم چه ضعیف شد. بابا بابا بابا. خفه شد. انسان وقتی فکر نمیکنه چه مجرم و جنایتکاری تبدیل میشه. اصلا قابل تصور برای شما هست که پدری فرزندی از کمر خودش، از نطفه خودش، از احساس خودش، از عاطفه خودش، از محبت خودش، از عشق خودش به همسرش این ثمره تولید شده؟ مگر اولاد ثمره عشق بین عاشق و معشوق، اون شوهر و اون مرد و زن نیست؟ ثمره هست. چطوری تو میتونی زنده به گورش بکنی و اونو ننگ بدونید؟ مگر همین دختر مادر نیست؟ مگر مادر خودش یه روز دختر نبوده؟ چه کارایی میکنه؟ شراب نخورده که سکران باشه. وظیفه فکرشو تعطیل کرده. پیامبر 13 سال تمام در مکه به عرب نگفت نماز بخونید، نگفت روزه بگیرید، نگفت حج برید، نگفت زکات بدید. احکام اصلا در مکه اونجا نبوده. همه آیاتی که در طور یا مرحله زندگی مکی پیامبر نازل شده، همه آیاتش ختم میشه به 4-5 تا حرف، یا 4-5 کلمه، یا کلمه شعوره، یا کلمه تدبره، یا کلمه نظره و نگاهه، یا کلمه تفقهه، یا کلمه فکره. افلا یتدبرون، افلا یتفکرون، افلا یشعرون، افلا ینظرون. همه آیات مکی اینطوریه. تا اینکه عرب فکرمند شد، تا اینکه فکر فعال شد، عقل فعال شد. وقتی عقل فعال شد، همونایی که دخترشون زنده به گور میکردن گفتن الجنة تحت اقدام الامهات، بهش زیر پای مادرانه. معدن خوشبختی و سعادت و رشد و توسعه و آموزش و پرورش و اخلاق مادرانه. معدن جود و کرم و سخاوت و ایثارگری و عاطفه های زیبا مادره. دیگه گفتن الجنة تحت اقدام الامهات، بهش زیر پای مادرانه. همونایی که دخترشو، مادران آینده رو زنده به گور میکردن، وقتی فکرشون فعال شد، محققین گفتن که هیچ انسانی کودن نیست، بیشعور نیست. 99% انسانها عقلشون و فکرشون و استعداد و هوششون از متوسط به بالاست، 1% پایینه، اونم عقب مونده های ذهنی. آیا انسان این 99% که از متوسط به بالان همه دارن از عقلشون و فکرشون استفاده میکنن؟ اگر اونطور بود که الان دنیا چیز دیگه بود. فقط 3% تا 4%ش این همه اکتشافات و اختراعات و رشد و پیشرفت و ترقی که میبینیم نتیجه افکار 4% 5%. باقی همه جیره خورن، ول معطلن. اگر قرار بود که انسان جیره خور فکر دیگران باشه، پس چرا خدا جداگانه به هر کدوم از ما عقل عنایت فرمود؟ عقل مناط تکلیفه. بعضی موقع بعضی از دوستانی که
حالیشون نیست. اینطوری بیان میکنن که کفار نوکر ما مسلمان ها هستن. میدونی چقدر خطرناکه تو بگی کفار نوکر ما هستن، اونا کولر درست میکنن برای ما میفرستن، ما مسلمانیم نماز میخونیم، روزه میگیریم، حج میریم، ماشین درست میکنن میفرستن، یخچال درست میکنن، کشتی درست میکنن، هواپیما درست میکنن، وسایل فیزیکی است، همه امکانات، دارو، هر چی هست. میگن اونا نوکر ما هستن، نمیگن ما جیره خور اونها هستیم، نمیگن ما وابسته به اونها هستیم، نمیگن ما از خودمون اراده‌ای نداریم، ابتکاری نداریم، خلاقیتی نداریم. اونا نوکر ما هستن. یعنی ما چه؟ فکر تعطیل، ریش بلند، یه تسبیح هم دست بگیر، هرچی دونه های تسبیح بلندتر باشه بیشتر باشه بشین تو مسجد، یا الله بشمار، فکر لازم نیست. پیامبر صلی الله علیه وسلم 1400 سال پیش آیه در قرآن هست که میگه و اعدوا لهم ما استطعتم من قوه، هر چی قدرت هست در مقابل اونها بگیرید. پیامبر قوت رو تفسیر کرد 1400 خورده سال پیش، 3 بار تاکید کرد، گفت الا ان القوه الرمی، الا ان القوه الرمی، الا ان القوه الرمی. قدرت، بر بگردید به قرآن. قرآن همش چه؟ بحث کتاب ملایی نیست. 3 بار میگه قوت یعنی پرتاب، قوت یعنی پرتاب، قوت یعنی پرتاب. امروز ما میدونیم تأثیر پرتاب یعنی چی. امروز جنگ پرتابه، امروز جنگ رسانه هاست. رسانه بگه پرتاب نیست، تو اون گوشه دنیا نشسته کلمه داره پرت میکنه. جنگ رسانه هاست دیگه. مگه ماهواره پرت نشده تو هوا؟ جنگ پرتابه، مگه موشک های قاره پیما نیست؟ جنگ پرتابه. تو اینجا داری صحبت میکنی کلامت پرتاب میشه، اون گوشی دنیا صحبت میکنه اینجا میرسه. قرآن رو گرفتن بردن سر قبر، یه کپری میزنن، کسی مرد قرآن بیان باز بکنن بخونن. چقدر توهین داریم به قرآن میکنیم. قرآن کتاب مدرن نیست که همیشه تازه است و همیشه به روزه. سوره الرحمن امشب نخوندن، یک آیه در سوره الرحمن هست. قرآن کتاب ثواب نیست. از زمانی که مسلمانان قرآن رو به خاطر ثواب تلاوت کردن، نه به خاطر تدبر و تفهم و تفقه و درک و فهم و شعور و بهینه ساختن زندگیشون و به روز حرکت کردن با قرآن، بدبخت شدن. درسته قرآن تعبده، هر حرفی 10 حسنه. یک ختم قرآن 3,210,000 حسنه داره. ولی اون طرفش هم هست، تلاوت حکمی هم هست، تلاوت لفظی داریم. تو سوره الرحمن همین امشب خون اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. نبود دیگه مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان. این 2 تا آیه تو سوره الرحمن بود. ای معشر انس و جن، ای جماعت انس و جن، اگر میتونید به اطراف زمین و آسمان دسترسی پیدا بکنید بفرمایید، ولی هرگز نخواهید توانست مسلط بشید به کل اطراف و اکناف زمین و آسمان مگر با سلطان. همه علما اجماع کردند که منظور از سلطان عقل و فکره. این فکره که انسانو توانمند ساخته که از ماهی که کارش شنا کردن بهتر شنا بکنه، قویتر شنا بکنه، طولانیتر شنا بکنه. این فکره و سلطان و قدرت فکره که انسان بتونه از پرنده که کارش پرواز کردن بهتر، بلندتر، قویتر، طولانیتر چه پرواز بکنه.
شما یک پرنده دیدید که تو یک 20,000 پا بالا بتونه پرواز بکنه؟ بیار نشونم بده. منجمد میشه، خشک میشه. ولی هواپیما داره میره، انسان داره میره 20,000 30,000 پا بالا، 15 ساعت میره. شما یک پرنده‌ای که کارش پرواز کردنه پیدا بکنید که 15 ساعت با ارتفاع 20,000 بتونه پشت سر هم چه پرواز بکنه، ولی انسان داره پرواز میکنه. شما یک ماری پیدا بکنید که چه بتونه پشت سر هم 20 ساعت با سرعت تمام بتونه روی زمین راه بره، ولی قطار داره میره. قطارهای سر داره چه که با سرعت برق داره میره. زمانی که فکر انسان فعال شد، اگر نگاه به ژاپنی بکنید این خده، ولی قدرت فکر رو نگاه بکن. شما اگر که 500 کیلو، اصلا 500 کیلو چی؟ این میز بیا رو این بازود بگیر 20 سر پا، چقدر میتونی تا وقتی خون آمد پایین این خشک میشه دیگه، همین هم نمیتونی نگهش بداری تا چه برسه چه؟ ولی عقلش نگاه بکن، قدرت فکرش جرثقیل درست کرده اینطوری بلند میکنه. چند تن؟ 10 تن، 20 تن، 500,000 تن آهن رو آب انداخته، آهن تو هوا داره میبره. قدرت فکر رو ببین. اینا کجاست منشأش؟ یه قومخیشی داشتیم چند سال پیش به من میگفت شیخ اگر این قرآنی که شما ادعا میکنید همه بحثای پیشرفت و ترقی و تکنولوژی و علم عصر رو همه درش هست، من نماز میخونم. محتاج نیست که تو نماز بخونی، تو ایراد بنی اسرائیل داری میگیری. در قرآن یک آیه هست، حالا اون آیه بعدی تو سوره الرحمن، مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان. میگه وقتی دو دریا به هم میریزه، وقتی دو دریا به هم میریزه، بحرین، یک برزخی بین دو لایه آب هست، حالا چه آب شیرین چه آب شور، یا آب شور و آبی که نمکش کمتره. بعضی آبها حتی تو دریا 2 تا آبه کنار همه، دیوار بینشون نیست، ولی یک برزخی هست که یک لایه آبی است. سبحان الله. دانشمندان امروز تشخیص دادن، به این نتیجه رسیدن، کشف کردن که این لایه آبی هست که نمیگذاره این آب با وجودی که همه آبن بر اون آب طغیان بکنه. این یه چیز دیگه است، اون یه چیز دیگه است، فقط یک لایه آبی بینشونه. آیه دیگه در قرآن هست، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها و زینه و یخلق ما لا تعلمون. خیل، اسب، بغال، حمیر، قاطر و چهارپا و الاغ و شتر و اینا خداوند به 2 هدف خلقت کرده. میگه برای زینت، زیبایی، و برای نقل و انتقال. دنباله آیه خوب دقت بکنید، اکثرا جوانی همیشه به عنوان یک کتابی که چه؟ یک کتابی که سبب عقب افتادگی ما قرآن مطرح میشه، که تعامل ما رو با قرآن ضعیف بکنن. احساس حقارت میکنیم وقتی که فقط قرآن، وقتی کسی میمیره میگه اسب و شتر و قاطر و الاغ و اینا برای دو هدفه، یکی برای زینت، یکی برای نقل و انتقال. حالا دنبالش و یخلق ما لا تعلمون. خوب دقت بکنید، یخلق فعل مضارع است. فعل مضارع از آینده خبر میده و دلالت بر استمراریت میده. و یخلق در آینده و استمراریت، برید معنی فعل مضارع برای استمرار آینده است. ما لا تعلمون، در آینده خداوند جایگزین این وسایل نقلیه که این 4 پایان باشه جایگزینی میکنه که شما نمیفهمید. ای صحابه رسول الله از این آیه سوال نکردن خدایا اون ابزار نقل و انتقالی که جایگزین 4 پایانه چیه؟ چون در زمانشون نبود، لازم هم نبود سوال بکنن، اصلا چیز هم روش مترتب نبود. اون برای امروز ماست. این یخلق شامل چی میشه؟ هواپیما، قطار، کشتی، موتور، همه ابزار نقل و انتقال. و یخلق، و در آینده هم متناسب با زمان چه؟ این ابزار جابجا میشه. درباره طب، درباره نطفه، تکوین نطفه، تکوین ابر، تکوین باد،
کی میدونست که انسان در 3 تاریکی است؟ قرآن گفته انسان در 3 تاریکی پشت سر هم خلق کردیم. یکی تاریکی مشیمه هست، اون کیسه آبکی است که جنین توشه. بعد رحم، تاریکی دوم بعد چکم. یا کدوم انسانی میفهمید؟ پیامبر نرفته بود غواصی بکنه که بفهمه که موج زیر دریا داریم و موج چه روی دریا داریم. موج من فوقه موج. امواج درونی که چه دریا رو پاک میکنه و امواج بیرونی که این آشغالا رو میریزه بالا پرتش میکنه به ساحل. امواج بیرونی هیبت خداست. یه زمانی بچه بودیم تو مکتب خانه میخوندیم و اذا البحار سجرت و اذا البحار فجرت. معنیش نمیفهمیدیم آنگاه که دریا ذوب میشه، آنگاه که دریا گداخته میشود، گرم میشود و آنگاه که دریا منفجر میشود. اذا البحار سجرت، سجرت یعنی جوش میاد، خلخل میکنه از بس که جوش میشه. بعد که به جوش آمد و اذا البحار فجرت، منفجر میشه تو هوا، تا اینکه تسونامی سومترای اندونزیا رخ داد. جزیره‌ای که زن و مرد نیمه لخت میرفتن اونجا. دوستان تعریف میکردن علما که این جزیره اولین جزیره‌ای بوده که اسلام وارد این جزیره شده. مردمشون فرشتگونه زندگی میکردن تا اینکه فساد اخلاقی و انحراف و بدعت و اختلاف و بی‌تقوایی و بی‌ناموسی در میان اونها رخنه کرد. پدر در نماز صبح بود، دختر و پسرش تو کاباره و بار بودن. بی‌تفاوت نسبت به دختر و پسر، نسبت به ناموس، نسبت به جامعه. فکر میکرد که خودش نماز بخونه کافیه. به دخترش نمیگفت تا نصف شب کجا بودی، پسرش کجا رفتی، با کی هستید. سبحان الله، در یک روزی که زن و مرد همه اونجا نیمه لخت و عریان بودن، شنا میکردن، یک دفعه آسمان تاریک شد. یک فعل و انفعالاتی در زیر آب شد، در ته دریا زمین جابجا شد، مواد جابجا شد، زلزله‌ای در زیر آب رخ داد. 9 رشته زمین باز شد. مواد مذابی که اون منطقه بود، معمولا جنوب شرق آسیا، کوههای آتشفشان و فلان، اونها هم فعال شدن. زمین باز شد، آب فروکش کرد، کل آب رفت پایین. اینهایی که کنار ساحل بودن، تو جزیره بودن، طوری وسوسه شدن که برن ببینن آب کجا رفت، کجای دریا سوراخ شد آب رفت. اینا را برد تا سر اونجایی که آب رفته بود پایین، آب فروکش کرد. یک دفعه 15 متر با سرعتی که خدا میدونه و قدرتی که خدا، این آبی که اول مواد مذاب پاتیش کرد اونجا به اوج حرارت رسون، بعد منفجرش کرد تو فضا. اذا البحار سجرت و اذا البحار فجرت. حالا رفته 15 متر آب آمده بالا. اینجا بود که احساس خطر کردن. یه عده شورت خالی تنشان بود، یه عده لخت بودن. زن و مرد اگر 2 تا پا داشتن 4 تا پای دیگه قرض گرفتن و شروع کردن به دویدن. آیا شده کابوس ببینی که یه دزدی میخواد تو رو بکشه، یه قاتلی دنبالت، یک مجرمی خنجر گرفته، هر چی میدوی سر جای خودتی، صدا میزنی ایها الناس منو میخواد بکشه، صدا نمیره، سر جای خودتی دزد بهت میرسه، قاتل بهت میرسه. شبیه کابوس شده بود براشون، هر چی میدویدن نمیتونستن. 15 متر ارتفاع منفجر شد، مواد مذاب، جوش با سرعت 800 کیلو در ساعت اونها رو دنبال کرد تو ساحل. هر چی میدویدن، چقدر میتونه یک دونده 100 متر سرعت چقدر میتونه بدوه؟ با سرعت 800 کیلومتر در ساعت همین انسانها رو دنبال کرد که این جزیره پاک و تبدیل به فحاشه خانه کرده بودن. دنبالشون کرد تا مسافت 10 کیلومتر با سرعت 800 کیلو در ساعت، رفت تو خشکی،
کشتی 2000 تنی آهن بلند کرد، بر روی روستا گذاشت. قدرت خدا رو ببینید. اذا البحار سجرت و اذا البحار فجرت. همه جسدهایی که پیدا شده بود بعد گرفتن اون 500,000 جسد، اکثرشون کبود بود، سوخته بودن. آب که آدمو نمیسوزونه. میشه با قدرت خدا. و ما یعلم جنود ربک الا هو. روزی که خداوند زمین رو از آسمان جدا کرد، زمین در حال لرزش بود. خداوند در حضور و انظار ملائکه کوه و انداخت تو زمین. زمین آرام گرفت، لنگر شد. و الجبال اوتادا. اوتاد جمع وتده، تو سوره نبأ هست. وتد میخی که خیمه رو میکوبن که باد اونو چه نلرزونه. و الجبال اوتادا. این کوههایی که میبینید 1/3 روی زمینه، 2/3 تو لایه های زمینه که قارات رو به هم وصل کرده. و الجبال اوتادا. زمین لنگر شد. فرشتگان گفتن بارالها، از کوه مخلوقی قوی تر دارید که چطوری زمین رو لنگر کرد؟ گفت بله، از کوه قوی تر آهن دارم. پت میزنید صخره رو تکه تکه میکنید. گفتن بارالله، از آهن موجودی قوی تر ساخته اید؟ گفت بله. آتش قوی تر از چه؟ آهنه. کارخانه ذوب آهن اصفهان، آتش آهن ذوب میکنه. گفتن بارالله، از آتش موجودی قوی تر ساخته اید؟ دارید در اختیار؟ گفت بله، آب. کی باور میکرد؟ به نظر شما این قوی تره؟ من اگه بزنم این انگشتم یا مشتم خونالود میشه، انگشتم خرد میشه. حالا بزنم تو آب، این قوی تره یا این صخره؟ عقل من تو میگه این قوی تره، ولی خدا میگه این قوی تره. اینا کن. گفت از آتش قوی تر آب. آتش رو خنثی میکنه. گفتن بارالله، از آب قوی تر هم دارید؟ گفت بله. باد. وقتی طوفان میاد حد قطری آب به جایی میزنه، دریا رو متلاطم میکنه، پرت میکنه به ساحل، به اون طرف، هر طرف که باد بچرخه. گفتن بارالله، از باد موجودی قوی تر دارید؟ گفت بله. از باد و آب و آتش و آهن و کوه و زمین و از همه موجودات قوی تر بنده مؤمنم هست. قدرت بنده مؤمن که به من وصله. چرا خودمون رو کم گرفتیم؟ یعنی تو در همین حدی که یه سیگاری دود بکنی، تو که حق امضا دارید از جانب خداوند، مگر خلیفه حق امضا نداره؟ جانشین نیست، جانشین فرمانده نیست. مگس نمیتونی از تو روی خودت؟ انسان راه رفتن ماهی از ماهی بهتر شنا میکنه، از پرندگان بهتر پرواز میکنه، از مار و کرم بهتر میخزه. راه رفتن خودش حکم کرده، خودش نمیتونه چطور راه بره. همه رو به حرف آورده، پرنده رو به حرف آورده، توتی آورده، حرف یادش داده، دلفین آورده، تربیت کرده، نهنگ رو تربیت کرده، پشت نهنگ نشسته، پشت کوسی ماهی نشسته، گرگ و خرس و شیر رو آورده تو سیر، تو خیمه با یک خیزرانی میچرخاندش، به رقص در آورده، ولی تربیت خودش و اولادش رو فراموش کرده. من در نماز تراویح نقل می‌کردم به دوستان که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده در آخر الزمان روزی میرسه که افرادی از امت من بیان یک توله سگی گربه روی شما تربیت بکنن، بزرگ بکنن براشون، خیلی بهتر از این که فرزندی رو از نطفه خودشون و از کمر خودشون تربیت بکنن. طرف یک توله سگی آورده تو خونه، یه اتاق خصوصی، دوشک و بالش و تخت، مسواک براش خریده، خمیر دندون خوب براش خریده، صابون
خیلی خوب گران قیمت براش خریده، گوشت براش میاره، بعدم اصلی میخواد روز جمعه بره بیرون، بچه هاشو میذاره تو خونه، این بچهشو میذاره صندلی عقب یا جلو موتورش کنار ساحل، مردم هم بهش نگاه میکنن این چه شاهکاری کرده. یه روز تو یکی از روزنامه ها دیدم که طولانی ترین ناخن در دنیا یه هندی بود، ایستاده بود، این انگشتش، یه انگشت کوچیکش تقریبا 1 متر و 20 سانت یا 30 سانت اگه اشتباه نکنم انگشتش بود، این ناخنش تا اندازه قدش. یه لبخند زده و یه ژست هم گرفته بود، عکس ازش گرفته بودن، طولانی ترین انگشت ناخن در دنیا، شاکار کرده. باید اولاد رو تربیت کرد، استعدادها رو، نقش تربیت در سازندگی، در کشف معادن، در بهره‌وری و بهره‌برداری. شما واقعا سرمایه هستید، هر کدومتون یک معدنه، یک معدن. تکنولوژی فکر اینو فعال کنید. خداوند در مبنای فکرتون باتون صحبت میکنه. به خواهران دارم میگم، از بس که برادران و خواهران و برادرانشون رو دوست دارن، من یادداشت دادم شیخ امشب درباره این بگو، امشب درباره این بگو. من میخوام دوستم بشنوه، من میخوام شوهرم بشنوه، من میخوام خواهرم بشنوه، من میخوام خانمم بشنوه، من میخوام پدرم بشنوه. امشب کاری کردم پدرم با خودم آوردم. شما که خوبی. یه روز پسر بچه کوچیکی سبب توبه پدرش شد، برگشت به خانه گریه میکرد. مادرش گفت پسرم چرا گریه میکنی؟ گفت من رفتم مسجد، همکلاسی هم از من مسخره کردن، گفتن ها بابای ما ناکن تو صف نمازه، بابای تو که نیست، بابا بی نمازه. مامان چرا بچه ها از من مسخره میکنن میگم بابا بی نمازه؟ چرا بابا نمیاد با من؟ گفت صبر کن، وقتی بابات آمد از بازار خانه به بابات بگو بچه ها همکلاسی هم تو مسجد از من مسخره کردن، بابات بی نمازه، بابات بی نمازه. هر کسی باباش نشون من میده این بابای منه. باباش که آمد گفت پسرم حالا به بابا بگو. زد زیر گریه. گفت پسرم چرا گریه میکنی؟ گفت بابا من میرم مسجد، همه از من مسخره میکنن که بابای تو بی نمازه. ناکن همه باباهاشون نشون من میدن این بابای منه، این بابای منه، این بابای منه. از بابای تو کجاست؟ بابا جون نمیشه تو با من بیای مسجد تا دیگه بچه ها از من مسخره نکنن؟ خواهش میکنم بابا بیا که از من دارن مسخره میکنن. کاری کرد که پدرش از این رو به اون رو بشه. یک بچه نیمه‌جوی. بعضی موقع شاگرد آدم سبب توبه استاد میشه، بعضی موقع بچه آدم سبب توبه پدر میشه. در حق هم دیگه کوتاهی نکنید. از نصیحت بدتون نیاد، از تذکر بدتون نیاد، برای هم دیگه دعای خیر بکنید. میگم خیلی از عزیزان به من میگن این جیبم پره، یادداشت امشب میشه شیخ درباره این موضوع صحبت بکنید؟ یه دوستی آمده اگر این موضوعات بشنوه قطعا روش تاثیر میگذاره. پیامبر صلی الله علیه و سلم به یک صحابه که تقاضای نصیحت کرده بود گفت لا تغضب. گفت یا رسول الله یه نصیحت دیگه. گفت لا تغضب. گفت یه نصیحت دیگه. گفت لا تغضب. 3 تا نصیحت تقاضا کرد، یه نصیحت کرد. میدونی علتش چیه؟ چون پیامبر روانشناس بود، نگاه کرد که چه این برادر همه چیزش خوبه فقط عصبانی مزاجه، دست گذاشت رو همون یک اخلاقش که اگر تاکید کرد 3 بار که اگر اینو کنار بذاره دیگه عیبی نداره، میشه نور علی نور. ما یک اخلاق نازیبا اگر کنار بذاریم در سال میشه 12 تا اخلاق نازیبا، 12 تا اخلاق خوب جایگزینش میشه. خدایا دشمنان ما را تبدیل به دوستانمان بگردان و بعد از اون دوستی لذت ببریم. خدایا به دوستان ما بیفزا، به دوستان خوب ما بیفزا و از برکات دوستان خوبمون ما را محظوظ بفرما. دوست تو میتونه مادرت باشه، پدرت باشه، همسرت باشه.
اسرائیل ما رو تعقیب میکنه. این ساعت بهتون گفتم این ساعت نوچی نیست. اگه ادامه بدم دیگه از اون طرف وقت نمازمون، ولی میتونیم خیلی با هم دیگه نفع برسونیم. فکر نکنید من اینجا نشستم از شما بهترم. ما همه وصلیم به دعای خیر هم دیگه. این همه از من تقاضای دعا میکنید، من حق ندارم از شما تقاضای دعا بکنم؟ من از در مسجد رو پله مسجد شیخ برای ما دعا بکن، شیخ برای ما دعا بکن، من حق ندارم؟ ما آقای شما نیستیم. نوکر خوب نمیخوای؟ خدمتکار خوب نمیخوای؟ تو فکر بچه هاتون باشه، براش دعا بکنید تا دیگه خدمتکار خوبی باشه، بهت خیانت نکنه، بچه هاتو خوب تربیت بکنه. التماس دعای خیر از همتون دارم برای من و خانواده‌ام. منم برای شما دعا میکنم. برای من دعا بکنید تا خدا به من توفیق بده در حق شما کوتاهی نکنم، در حق اولادتون کوتاهی نکنم. و همه علما همینطوری که شیخ ما توی این محراب واقعا احیاگری کرد که هنوز اون نفس گرمش مثل یک اون صحبت‌های گیراش و جذابش باور کن مثل یک نسیم خنکی داره میوزه و آرامش به ما. شیخ زیایی شهید رحمت الله علیه در حقیقت پدر معنوی همه ما بود و امثال ما بود. موفق و مایت باشید. سلام بعدی رو میخونیم. فشرده عزیزانی بیرون ایستادن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم خاطر همه نعمتهای خوب و مفید، توفیقات ارزشمند و گرانبهایش. با ارزشترین توفیقات الهی توفیق هدایت به دین مبین اسلام. هدایت به دین مبین اسلام یعنی هدایت به همه خواسته های خوب خداوند از ما انسان ها، یعنی هدایت به همه خواسته های خوب ما انسان ها، یعنی هدایت به همه خیرات و برکات دنیا و آخرت. در یک جمله حسن الخاتمه در همه امور و شؤون زندگی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و ما بکم من نعمت فمن الله و این تعدوا نعمت الله لا تحصوها و این شکرتم لازیدنکم. خیلی خوشحالم و خرسند از اینکه در این شب بسیار مبارک، در این هوای مطبوع و بسیار مطلوب و عالی، در این فضای بسیار ارزشی و معنوی، اون هم در کنار خانه خدا و در جمع بسیار صمیمی و دوست داشتنی، در جمع برادران و خواهرانی که دوست داشتنشون جزو کمالات ایمانه و به دوست داشتنشون انسان به خدا نزدیک میشه. اگر که محبت و دوستی بندگان نیک خدا از ایمان نباشه، پس قطعا دوست داشتن ظالمین و مستکبرین و فاسدین و مفسدین و منافقین و کفار انسان باش به جایی نمیرسد. نگاه در صورت برادر و خواهر مؤمن عبادت هست. مناسبت برای تبریک گفتن خیلی زیاد هست. یک همین جشن عفت و پاکدامنی است، عروسی.
در حقیقت این جشن عفت هست. بی عفتی در جشن عفت جایگاهی ندارد. اگر از ابتدای برنامه با نام خدا شروع می شود، باید تا انتهای برنامه با نام خدا ادامه پیدا کند. پس بی عفتی در هیچ مرحله از مراحل ازدواج که در حقیقت دعوت به عفت و پاکدامنی است جایگاهی و محلی از اعراب ندارد در فرهنگ دینی ما و شما. فرا رسیدن یا نزدیک شدن ماه مبارک رمضان هم جای تبریک دارد. واقعا ماهی است پرخیر و برکت. هر شب شب قدر است. اگر قدر بدانید، انسان اگر قدر شناس باشه براش فرقی نمی کنه. اما در اسلام بعضی اماکن و بعضی زمانها و ازمنه از ویژگی خاصی برخوردار هستند، از برکت خاصی برخوردار هستند، مثل نماز خواندن در مسجد الحرام و در مسجد النبی. اگر در ماه مبارک رمضان باشد، در اواخر ماه مبارک رمضان باشد، دیگه از ویژگی بالاتری برخوردار هست. سرزمین عرفات، همچنین روز عرفات، شب قدر، بهترین روزی که آفتاب بر اون طلوع کرده روز عرفات و روز جمعه هست. این دو روز واقعا روزهای خیلی حساس و سرنوشت‌سازی هستند. همچنین شب قدر یک شب ویژه هست. در یک شب انسان معادل 83 سال و 6 ماه افزایش عمر معنوی میتواند بدهد. لیلة القدر خیر من 1000 شهر. خداوند گفته بهتر از 1000 ماه هست. واقعا یک تولد دوباره هست. این فرصت ها و این اماکن رو غنیمت بشماریم. هرچند که فرقی نمی کند، اگر انسان هوشیار باشد زمین و زمان آدم مقدس نمی کنه. اگر ما در شب قدر قرار بگیریم، در ماه مبارک رمضان قرار بگیریم و در صحرای عرفات اماکن مقدسی قرار بگیریم، اما ما انسان‌های مبارکی نباشیم، مجرد زمین و زمان انسان مبارک نمی کند. برکت با کارهای خوب و نیتهای خوب، انگیزه‌های خوب و مقاصد و اهداف عالی و تلاش مبارک و صحیح و درست در چارچوب صحیح، این برکت برای انسان و رشد و توسعه برای انسان ایجاد خواهد شد. خب پس تبریکات خیلی زیاده. انشالله که بتونیم از و مناسبت ها خیلی زیاده. اصلا همین دور هم جمع شدن، حالا عروسی بهانه است. بالاخره فکر نکنم همه به خاطر عروسی آمدن، هرچند که بانی این برنامه انسان‌های عاقل و فرهیخته و خردمندی بودن. میتونستن شاد باشن، میتونستن ساده و خیلی کوچک برگزار بکنن، ولی حیفشون آمد که این فرصت رو برای برادران و خواهران ایمانیشون مهیا نکنن. و واقعا اگر ما بخوایم مناسبت‌های خوب ایجاد بکنیم، واقعا دستمون بازه. از هر فرصتی میتونیم برای بهینه سازی زندگی خودمون و جامعه‌ای که منسوب اون جامعه هستیم حد اکثر استفاده رو ببریم. انسان مسلمان جزو فرامین قرآن و سنت هست که در هر ارتباطی دو چیز مد نظر قرار داره، یکی اخذ و یکی عطا. یعنی انسان مسلمان تو هر ارتباطی بیهوده نیست، غافل نیست.
و تو هر ارتباطی هم یک طرفی نیست. در هر تعامل، در هر ارتباط اخذ و عطا هست. اخذ و عطا یعنی چی؟ یعنی استفاده بهینه از اون برادری که باش ملاقات میکنه و دو افاده خوب و بهینه برای برادرش. اگر استفاده ها، حتی استفاده های خوب یک طرفه باشه، این نوعی رباخواری است. رباخواری یعنی سود یک جانبه، یعنی سوء استفاده از دیگران. ما از تجارب دیگران برای توسعه خودمون استفاده میکنیم، برای کیفیت بخشی به خودمون و زندگی خودمون استفاده میکنیم، از علمشون، از فهمشون، از شعورشون، از هوششون، از استعدادشون، از علمشون، از تجربهشون، از اخلاق و ایمان و محبتشون، ولی خودمون حاضر نیستیم یه چیزی به اونها بدیم. این استفاده یک طرفه رو بذارید کنار. شورای یک شهر، دهیار یک شهر، مسئول یک شهر، امام جمعه یک شهر، وقتی مردم کمکش میکنن، بهش بها میدن، در یک جایگاه خاصی قرارش میدن، نیاد از محبت مردم، از حسن نیت مردم استفاده یک طرفه ببره، فقط برای تقویت خودش، مطرح کردن خودش و توسعه خودش. بعضا مشاهده شده شورا برای اینکه شهر و روستا رو توسعه بده آماده خودش رو توسعه داده، وارد رانت شدن، وارد معاملات عجیب غریب شدن. میبینید که هیچ توسعه و تعالی و پیشرفتی و آباد و عمرانی تو اون منطقه نبوده. اینا همش نوعی رباخواری است. استفاده یک طرفه در حقیقت سوء استفاده است. اگر این تعهد در قبال همدیگه داشته باشیم، در هیچ ارتباطی ما بیهوده نیستیم، خسران نیستیم، زیانکار نیستیم. وقتی برادر من تقویت میشه یعنی خود من تقویت میشم. وقتی دوست من تقویت میشه یعنی من دوست قوی دارم. وقتی دوست من آگاه باشه، بیدار باشه، همشهری من، اون کسی که تو جامعه با من زندگی میکنه، یعنی من یه جامعه قوی دارم، پویا دارم. این نگاه رو تسری ببخشیم، این نگاه رو به نمایش بگذاریم. دنیا میدانی است برای به نمایش گذاشتن هنرهای زیبا. دنیا میدانی است برای به نمایش گذاشتن شکر خدا. دنیا میدانی است برای به نمایش گذاشتن عاطفه های زیبا، مهرورزی، خیرخواهی. از همدیگه سبقت بگیریم. سابقوا الی مغفرة من ربکم. رقابت های سالم ایجاد بکنیم. همین رقابتی که برادرم آقای بهور بین این بچه های عزیز ایجاد کرد. اگر بین بزرگترها این رقابت باشه بدون حسادت، خودش بلند شد دست چند نفر رو بگیره بلند بکنه، نه اینکه بلند شدن من رو حساب سرکوفت به دیگران باشه. این معانی رو در جامعه اخلاق، در جامعه چه ترویج بدید. دین کامل شده، نیاز به تکمیل شدن نداره. الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. دین نیاز به تکمیل نداره، دین نیاز به نشر داره. قواعد زندگی، فرمولهای زندگی از تو لابلای مصحف در بیاریم و عملی بکنیم و میدانیش بکنیم، پیادش بکنیم. قرآن‌های متحرکی باشیم که روی زمین داریم راه میریم. دنیا میدانی است برای نقاشی کشیدن، تابلوهای قشنگ. این تابلویی که تقدیم کردن چقدر زیباست.
با همه اختلاف سلایق میگن این تابلو زیباست، چون کسی که طراحی کرده واقعا استاد بوده. نقاشی های قشنگ بکشید که حتی مخالفت نتونه بگه نقاشی زشته. تابلوهای زیبا بکشید. فرصت خیلی زیاده برای انسان. بهترین مقطع عمر انسان از 20 تا 50 ساله. از تولد تا 20 سالگی باید برات هزینه بکنن. مصرف کننده هستید. از 50 به بالا هم باید برات هزینه بکنن. مصرف کننده هستید. این 20 تا 50 عمر تولید انسانه. دوتا مصرف کننده هستید. مقطع تولیدت این 30 ساله. واقعا تولید کننده باش. ایده های خوب، افکار خوب، طرح و برنامه خوب. کسی که هدف نداره برنامه نداره. کسی که برنامه نداره تلاش نداره. کسی که اهدافش کوچکه، گامهاش هم کوچکه، قدمهاش هم کوچکه. خودتون رو کوچک نکنید در این روستای حسینه. درست حسینه است. حسینه حسنی نباشه که مانع بزرگ شدن شما باشه. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. به این آیات توجه کردید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك. این درست خطاب به پیامبر صلی الله علیه وسلم هست، ولی خطاب به کل انسان هاست، خطاب به کل مسلمان هاست. آیا دل تو رو منشرح قرار ندادیم؟ چه دلی منشرحه؟ آرامه، استقرار داره، دلی که بزرگه. دلهای کوچک اونا دل نیستن که روش مانور بدید. اونهایی که دلشون کوچکه فقط جای خودشون و خانوادهشون میشه، جای خودشون و فقط روستاشون میشه، اقوامشون میشه، جای مانور ندارن. دو چیز ساحل نداره، پایانی نداره. یکی دل انسانه و یکی اقیانوس علمه. امام شافعی رحمت الله علیه میگه کلما ازددت علما ازداد علمی به جهلی. هرچی علم بیشتر خوندم علمم به نادانی خودم بیشتر شد. علم دنیایی است، اقیانوسی است که ساحل نداره. دل انسان شاید این مسجد ظرفیتش برای 500 نفر باشه، سالونی که توش بودیم برای 100 نفر باشه، اما دل انسان برای 1 میلیارد 2 میلیارد 10 میلیارد بازم چه؟ احساس نفس تنگی، فشار تو سینه نمی کنید. دلتو بزرگ کن. 3 چیز نشانه انشراح صدره. الم نشرح لك صدرک. اگه میخوای این آیه شامل تو باشه، علما میگن 3 چیز عامل انشراح صدره. یکی صبور بودن. صبورید؟ استقامت دارید؟ انسان چند چیز داره. یکی استطاعت، این توان عادیه. 2 طاقته. قبلش توان عادی، بعدش استطاعت، بعدش طاقت، بعدش فوق طاقت. خداوند فوق طاقت رو تکلیف نمیکنه. اون چیزی که فوق طاقت ماست خدا از ما نمیخواد. اما طاقت وقتی داریم باید طاقت به نمایش بذاریم. اگر نیازی به طاقت نیست استطاعت به نمایش بذاریم. اگر جایی روند طبیعیه همون توان طبیعی رو به نمایش بذاریم. اما بعضی انسان ها کمتر از روال طبیعی هم. خیلی عجیبه. اگه اشتباه نکنم تو پارسیان یه تبریک سال جدیدم گفتم. ما در سال جدید خورشیدی 98 هستیم. بیایید یک روز رو 365 بار تکرار نکنیم. یه وقتی یه نفر هست که 1 سالش 1 نواخت میگذره. یه وقتی یه نفر هست 2 سالش، 5 سالش، 6 سالش، 10 سالش.
یه وقتی هست یه نفر از خدا عمر گرفته، مسلمان زاده هست، الان 90 سالشه، حمدش از رو نمیتونه بکنه. این چه توسعه پیدا کرده؟ بچه‌های کوچکمون تو سن 7 سالگی 6 سالگی حافظ قرآن میتونن بشن. این اگه تو سن 6 سالگی 7 سالگی حافظ کل قرآن بشه، همینجور رشد بکنه، مواظبش باشی، بهش توجه بکنید، تا وقتی 70-80 سالش میشه. بعضی انسان ها، ما یک دکتر فا عبدالرحیم داشتیم، هندی بود، تو دانشگاه مدینه قسمت شعبه لغت عربی، 7 تا زبان بلد بود، چند تا دکترا داشت، هندی بود. کتاب‌های قسمت شعبه لغت عربی برای غیر ناطقین عربی دانشگاه اسلامی مدینه خودش نوشته بود. دکتر فا عبدالرحیم هندی بود، خدا یارش باشه اگه زنده است، استاد ما بود. 6-7 تا دکترا، 6-7 زبان. چقدر اینا میتونن توسعه پیدا بکنن؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید اگر مسلمانی دو روزش یک نواخت بگذره این خسران دیده. دو روز مسلمان نباید چه مثل هم باشه، باید متفاوت باشه. چرا حاضر نیستیم روزهامونو با تولیدات خوبمون یه روز جدیدی متفاوتی رقم بزنیم؟ بعضی انسان ها برای خودشون هم حرفی برای گفتن ندارن. وقتی نگاه آینه میکنن، روبروی آینه میستن، حرفی ندارن، مجبورن تو آینه هم نگاه نکنن، سرشون بندازن پایین. اما بعضی برای جامعه کوچک خودشون، بعضی برای شهرستان خودشون، بعضی برای استان خودشون، بعضی برای کشورشون، بعضی برای بشریت، دنیا حرفی برای گفتن دارن. یک صبور بودن. کسانی که کم طاقت و بی‌حوصله و منفعلن و زود از کوره در میرن، اینها نمیشه وصف بزرگی بهشون داد. اینها صاحبان دلهای کوچکن. انسانهای بی طاقت، بی حوصله، زود از کوره در میرن، عصبانی میشن، کم میارن، اینا نمیتونن مصلح باشن، اینا نمیتونن مربی باشن، اینا نمیتونن معمار باشن، معمار انسانی. اینا نمیتونن امام جمعه باشن. امام جمعه‌ای که فکر میکنه وقتی تریبون گیرش میفته باید مردم رو بکوبه، فکر میکنه که این منبر کوبیدن، مسائل شخصی گفتنه. و ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا. کسی حق نداره در خانه خدا، روی منبری که خدا زیر پاش قرار داده، جز تعریف و تمجید از و عظمت خدا و رسول خدا و دین خدا چیز دیگه بگه. قرآن دستورالعمل زندگی است. آمده که زندگی انسانها رو بهینه بکنه، بهسازی بکنه. ان هذا القرآن یدعو للتی هی اقوم. یهدی للتی هی اقوم. هدایتگره. پس اولین نشانه انشراح صدر و دل بزرگ اینه که تو صبور باشید. هستیم؟ ما ماه صبر در پیش داریم. هر عبادتی اوصاف متعدد داره، ویژگی های متعدد داره. هر عبادتی دو چیز تولید میکنه، هم نور هم نیرو. خاصیت عبادت ها اینطوریه، هم نور تولید میکنه هر عبادتی، راهو میدرخشانه، هم نیرویی که بتونه در اون راه درخشان و روشن تو گام های استوار بردارید. هر چیزی که نور و نیرو تولید نکرد در پیمودن راه های درست، اون معصیته. و خاصیت هر حرام و معصیت یا هر حرام سه چیزه: یک، ضرر، دو، نجس بودن و سه، فاسد بودن. هیچ حرامی در اسلام حرام نیست و معصیت نیست مگر این که یا هر ستا داره یا یکی از این ستا داره. و هر چیزی که به 5 چیز انسان ضرر برساند در همه ادیان آسمانی ممنوعه: ضرر به عقل، ضرر به حیثیت و شرف و آبرو، ضرر به مال، ضرر به دین،
ضرر به نسل. بر این قاعده ها شما زندگیتون رو با وقتی سوال میکنن قلیون چیه؟ حکمش چیه؟ سیگار حکمش چیه؟ حرامه؟ تنباکو حکمش چیه؟ حرامه؟ عرضه بکنید بر این 5 تا ضرر. نگاه بکنید نجاست داره؟ نه نجاست نداره. این برگ درخته، برگ یه بوته‌ایه. اگه تو جیبت هم باشه این برگ نماز بخونید چه رو سجدگاهت هم بیفته نمازت باطل نیست، نجس نیست. آیا هر چیزی که نجس نیست حرام نیست؟ فساد داره یا نداره؟ اگر فساد نداره ضرر داره یا نداره؟ ضرر به عقل میرسونه یا نمیرسونه؟ ضرر به دین میرسونه یا نمیرسونه؟ اگر شیخ شما یه سیگاری الان براش روشن بکنن روی منبر تو جلسه استراحت روز جمعه بین 2 تا خطبه یه سیگار روشن بکنه، همون نمازگزارا با کفش میزنن تو صورتش، یقش میگیرن ولی خودشون سیگار میکشن تو جیبشونه. چه فرقی میکنه؟ اگر برای شیخ درست نیست برای تو چی داره درسته؟ اگر تو داری انکار میکنید بگه مسلمان شیخ و ملا و پیغمبر و فلان داره، رسول الله صلی الله علیه و سلم به فاطمه زهرا میگه که ای دختر پیامبر، ای فاطمه روز قیامت نیای بگی من دخترتم پاره تنم، ای علی پسرم موی من، ای عباس، ای فلان ای فلان، ای جعفر، یکی میشماره از اقوامشو. روز قیامت نیای بگی من پسرتم، من دخترتم، من عموتم، من پسر عموتم. اونجا کار به عمل برمیاد. حسب و نسب جایگاهی و محلی نداره. حتی قسم یاد میکنه، میگه اگر فاطمه دختر پیامبر دزدی بکنه من دستشو قطع میکنم. کاری نداره به شیخ و ملا و سید. اونهایی که جز ساداتن اگه عالم باشن، اگه دعوتگر باشن، اگه صالح باشن 3 تا ثواب دارن، 3 تا حرمت دارن. یکی حرمت سید بودنشونه، یکی حرمت عالم بودنشونه و یکی حرمت مصلح بودنشونه، صالح بودنشون و یکی حرمت مصلح بودنشون، دعوتگرن. ولی اگر تقوا نداشته باشه، یه سید لات شرابخواری باشه، باید جلوش بلند شد. چون سیده، کجاش سیده؟ این دیگه بالاتر از حسن و حسین و جعفر و عباس و علی و از اونا بالاتره، عبدالله ابن عباس و امثالهم بالاتره و فاطمه. این القاب که آدمو، تنها چیزی که آدمو عقب و جلو میندازه علم و تقوا و مفید بودن و خدوم بودنه. صف بالا نشستن و لباس رنگارنگ پوشیدن و ماشین‌های نمیدونم فلان و انسان‌های سرمایه‌دار هنگام مرگ شناخته میشن. اونهایی که شهادتین درست به زبانشون آمد روز جمعه، شب جمعه، یه شیخ احمد سعادتی بود تو این منطقه، میشناسنش اهل گلدار. اون خیر بزرگ تو قطر بود اگر اشتباه نکنم. روز جمعه ساعت 9-10 صبح غسلشو میزنه خودش، لباس سفید میپوشه، وضو میگیره، مسواکشو میزنه، خوشبوی عطرشو به لباسش میزنه، بعد صدای چه رو به قبله تکیه میزنه تو سالن، صدای خانمش میزنه. این همسفرش، این رفیق دربش، میگه زن بیا که شوهرت مسافره، بچه ها رو صدا کن. زنش میاد میگه جناب شیخ تو که روز جمعه پشت به نماز جمعه نمی کردی، کجا مسافرید؟ میگه بچه ها رو صدا بزن. بچه هاش میان دو طرفش می نشینن. اول از همسرش خداحافظی میکنه و حلالی میطلبه، بعد از بچه هاش، بعد میگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. نفس خالی میکنه صلی الله علیه و سلم. این میش میگن سرمایه‌دار. سرمایه‌دار واقعی اینه حتی اگه نان شبم نداشته باشه، این جمله هنگام مرگ مدیون کسی نباشه، بدهکار کسی نباشه، این سرمایه است. خیلی وقتا گم میشیم. 4 تا لقب بهمون دادن. ما در اسلام تقدسگرایی نداریم. هیچ شیخی
و هیچ شخصیتی نباید اجازه بده مردم خم بشن دستش ببوسن. تقدسگرایی در اسلام سبب استبداد دینی و مذهبی خواهد شد. احترام و حرمت و محبت یه چیز دیگه است، اما خم شدن، دست بوسیدن، این تقدسگرایی سبب استبداد دینی و مذهبی خواهد شد. افرادی پایبند بودن، مسلمان بودن، مؤمن بودن، به جایی رسیدن که ادعای خداوندی کردن. مرید و مرادی درست میشه، عبادت ها تعطیل میشه. به جایی که مردم رو دعوت به سوی خدا بکنه، دعوت به پرستش خودش میکنه. پرستش غیر از محبت، افراد در محبته. همدیگه رو دوست بداریم، با همدیگه مصافحه بکنیم، همدیگه رو تو آغوش بکشیم، مشکلی نداره. اما خم بشن بندگان خدا دستش ببوسن، هر کسی باشه. تقدسگرایی در اسلام سبب استبداد دینی و مذهبی خواهد شد. چقدر این خدایان ساختگی، پیرای طریقت و این مریدای بدبخت دین و ایمان ازشون گرفتن، به جایی که خدا رو راضی بکنن همجور میلرزن جلو شیخاشون، جلو این قلب باید آزاد بشه. آزادی این قلب عبادت رب العباد داخل بشه. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. میخوای دلت بزرگ بشه؟ الم نشرح لك صدرک. قرآن دل انسانو بزرگ میکنه. الا بذکر الله تطمئن القلوب. ایمان، عقیده و توحید، صبور بودن، اونم به خاطر خدا. یا تو این وادی قدم مگذار یا وقتی گذاشتید صبور باش، کارهای بزرگ انجام بده. من خیلی وقت پیش آمدم اینجا، این روستا، من خاطرات زیادی دارم. داماد بنده و خواهرزاده بنده ناخدا نظر که دوست حاج حسن و سلمان و دیگر چند سال اینجا بوده با لنچ صیادیش، مثل برادر خودشون اینجا پذیرفتنش. سالهای سال اینجا بوده. خواهرزاده بنده محمد امین نظرزاده سالهای سال اینجا بودن. نگفتن این قسمت دریا مال ماست، روزی مال ماست. آمدن اینجا، تحویلشون گرفتن، مثل یک برادر. روابط خانوادگی داریم. امروز در حقیقت من آمدم عروسی برادرزادم تقریبا، داوود. اون زمان این روستا کوچک بود، الان خیلی بزرگ شده. بزرگی با حد و مرز جغرافیایی نیست. بزرگی یک جامعه با مردان بزرگی است که در اونجان انسان‌های بزرگ در یک جامعه سبب بزرگی یک جامعه میشن، نه حد و مرز جغرافیایی. بزرگی یک جامعه نفت و گاز هم نیست. میخوای امیر بشی؟ یک راه برای امیر شدن هست. میخوای آقایی بکنید، یک راه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن امیر القوم خادمهم. یک راه برای آقایی و سروری وجود داره، اون هم راه خدمتگزاری است. نه دستور دادن، نهیب کردن، فرمان دادن. الم نشرح لك صدرک. علما میگن این دل مثل یک سرزمین پهناوره. خداوند این دلو که یک سرزمین پهناور میماند در قفسه سینه انسان جاسازی کرده. در حقیقت یک سرزمین محل کشته. حالا این دل کی داده؟ این سرزمین پهناور در قفسه سینه تو که قرار داده. جوابش کیه؟ جوابش کیه؟ الله.
کسی میتونه غیر از الله ادعا بکنه که این دلو به تو داده؟ اگر الله بخشنده این دل، این سرزمین پهناوره، پس ما حق نداریم باغبانی این دلمونو به کسی غیر از الله بدیم. الله هم باید باغبان دل ما و شما باشه. وقتی اجازه میدی به الله که باغبانی دلت بکنه، الله بوته های گل خوشرنگ و خوشبو میکاره. هر حرف قرآن یک بوته گل محمدی است که ازش گلاب میگیرن. بهترین گلاب در کاشانه. همین گلاب کاشان سالهای سال میرفته به خانه خدا کعبه، با گلاب کاشان ما کعبه رو شستشو میدادن. اگر باغبانی دلمون رو به الله بدیم و الله باغبان دلمون باشه، هر نقطه پهناور این زمین پهناور که دل ما و شما باشه یک بوته گله، هم خوشرنگ و جذاب و هم خوشبو و معطره. اما اگر خدای ناکرده این سرزمین پهناور رو به ابلیس و شیطان دادید، بذر چی میکاره؟ اگه باغبان دل ما و شما ابلیس و شیطان شد، بذر کینه، نفاق، شهوت، معصیت، فساد، ظلم، تباهی، گناه، خیانت، غدر، حسادت، دیگه هر روز باید سینت اینطوری بگیرید. این سینه رو میفشاره تو. معصیت سینه انسان دل تو سینه میفشاره. سیاه رگ ها اگر فعال شدن، خونهای فاسد و وارد چه قلب تو میکنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که یک پارچه گوشی در قفسه سینه توست که اون دل اسمش قلبه. اذا صلح صلح الجسد کله و اذا فسدت فسد الجسد کله الا وهی القلب. یک تکه گوشی به اندازه کف دست اگر صالح شد، اینجاست که خون پمپاژ میکنه، خون معنوی که حیات ما به اون مرتبطه. اینجا نباید لانه شیطان باشه. انسان مسلمان باید مثل قطره باران باشه. همونطور که پیامبر ما صلی الله علیه و سلم رحمتا للعالمین بود و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. پیامبر صلی الله علیه و سلم رحمت برای انسان ها نبود، برای مسلمان ها تنها نبود، برای همه انسان ها بود. برای انسان ها تنها نبود، برای کل عالمیان بود. واقعا برای همه رحمت بود. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. همون پیامبری که درباره خون انسان و حرمت خون انسان و حیات انسان آنچنان صحبت کرده و آبروی انسان و مسلمان. همون پیامبر در ریختن خون حتی حیوان حلال گوشت. ان الله كتب الاحسان على كل شيء. خدا نیکی و احسان و مهربانی رو بر هر چیزی نوشته. فاذا ذبحتم فاحسنوا الذبح واذا قتلتم فاحسنوا القتل وليحد احدكم شفرته وليرح ذبیحته. یه زمانی من بچه بودم، نحوه ذبح مرغ و خروس رو فکر میکنم هنوز تو زیر چشممه. به جایی که زبان مرغ و خروس رو بیرون می آوردن، با یه سیخ درخت نخل می زدن تو زبان رو قفل می کردن که زبان بر نگرده تو حلقوم، که ذبح شرعی بکنن. کی گفته تو؟ مرغ و خروس زنده اینطوری ذبح می کردن، سیخ می زدن زنده تو زبانش، قفل می کردن منقارش که این زبان بر نگرده هنگام ذبح. تو حق ندارید. پیامبر میگه وقتی میخواید حیوان حلال گوشتی رو ذبح بکنید، کار تو چه؟ کار دو تیز کن که تا گذاشتی چه قد بکنه و حیوان رو عذاب نده. کسی حق نداره با کارد اره حیوان حلال گوشت بکشه. یک ضربه تمام شده مثل باریکی لب شمشیر تا زد قد بکنه اون ودجین، اون دوتا مهره ها رو. این حیوان حلال گوشتی که گفته چه؟ بعضی بلند میکنن
یعنی هنوز کار نگذاشته مرده. حضرت علی رضی الله عنه وقتی خنجر خورد از دست اون ابن ملجم خارجی، خنجر تو پیشونیش بود، زد پنجه، با این پنجهش زد دسته خنجر رو گرفت، گفت فزت و رب الکعبه، رستگار شدم به رب کعبه قسم. چون پیامبر صلی الله علیه و سلم بهش بشارت داده بود تو شهید میشی با ضربه ای که تو پیشانیت بخوره، خون فواره بزنه کل ریش و سینه در بر بگیره، و گفت این ضربه شهادته. پسراشو طلبید، گفت پسرم اگر من موندم زنده موندم خودم میدونم با این قاتلم. خوب دقت بکنید کی این حرفو داره میزنه. ضربه خورده، میگه فزت و رب الکعبه، میگه پسرم اگر من زنده موندم خودم میدونم، گذشت میکنم، عفو میکنم، میبخشم یا قصاص میگیرم. اما وای بر شما اگر من این ضربه خلاص بود و شهادت بود، یک ضربه بیشتر به من نزده، شما هم حق بیشتر از اون ضربه رو ندارید. عدالت به اوجش، اونم در چه جایگاهی، در چه لحظه‌ای که خون کم کم از بدنش داره میره. میگه اگر من رفتم و این ضربه شهادتم بود، این ابن ملجم فقط یک ضربه بر من بیشتر وارد نکرده. حق نداری بیشتر وارد بکنید، حق ندارید انگشتاشو قطع بکنید، ناخناشو بکشید، مسلش بکنید، زبانشو در بیارید، دماغشو ببرید، گوششو ببرید، یک ماه یک هفته بهشون غذا ندید. اینا اسیر شمان. همون غذایی که خودتون میخورید بدید صبحانه نهار شام، احترامشون بکنید. فقط ضربه خلاص یک ضربه. الله اکبر. امروز این عدالت کجاست؟ تو دنیا یافت میشه؟ این عدالت علوی کجاست امروز؟ اونها انسانهای بزرگ بودن که مسیر تاریخ بشریت رو رقم زدن، صبور بودن. دو، افق دیدت و نگاهتو بلند کردن. ما وقتی بچه بودیم تو شهر خودمون تو سورو میگفتن هر کسی نگاه سر بینیش بکنه کاچ میشه. میدونی کاچ میشه یعنی چی؟ نمیدونم شما چی میگی؟ یعنی کافیه که 5 دقیقه نگاه سر بینید بکنی، سر دور میزنی تق میافتید. بیا اینجا بیست، 5 دقیقه نگاه سر بینید بکن، چشمت به این طرف میره. ولی وقتی این نگاه تو از سر بینید بلند میکنی دورتر میره، تعادلت حفظ میشه. هر چی دیدت بلندتر باشه وسعت دیدت وسیع‌تر خواهد شد، بزرگتر خواهد شد. شما روی زمین نگاه کن چقدر وسیع دارید، چقدر وسعت دارید. برو بالاتر، رو دکلی بیست، بالای اون مناره گنبد برو، بعد از اون بالا نگاه کن. برو بلندی کوه، از اون پایین نگاه کن. برو تو هلیکوپتر، برو تو هواپیما، از اون بالا به زمین نگاه کن، چقدر وسعت دیدت بزرگ میشه. اونهایی که دل بزرگ دارن وسعت دیدشون خیلی بزرگه. پیامبر صلی الله علیه و سلم از جزیره العرب خارج نشد ولی نگاهش رفت تا آفاق. ما 300 میلیون نفر جمعیت مسلمان شافعی مذهب مالایو داریم در جنوب شرق آسیا. 250 میلیونشون در اندونزی هستن، بزرگترین کشور اسلامی از نظر جمعیت. مالایو 16 میلیون در مالازی، در برونای، در سنگاپور، در جنوب تایلند. 300 میلیون با اخلاق تجار مسلمان شدن. پیامبر از جزیره العرب خارج نشد، 2 بار خارج شد، یک بار در نوجوانی، یک بار در جوانی، در قافله خدیجه رفت. ولی دینش تا کجا رفته؟ به آفاق رسیده. چون به همه فکر میکرد، نگاهش خیلی بلند بود. نگاهتون رو به حسینه چهره منحصر نکنید، بچه هاتون رو بذارید بزرگ بشن، نگاهشون جهانی بکنید. چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هموطن ہے، سارا جهان همارا. علامه اقبال لاهوری میگه. این 2 تا سبب برای انشراح صدر. اما سبب سوم که خیلی مهمه،
مخالف پذیری در کنار خودت. کسی که با تو اختلاف سلیقه داره، اختلاف نظر داره، اختلاف مذهب داره، اختلاف دین داره، اختلاف ایده داره، اختلاف فکر داره، این که بتونی بپذیری یک زندگی مسالمت آمیز در کنار همدیگه داشته باشید. عیسی به دینش، موسی به دینش، هر کسی رو قانع کرد اختیار داره. در یک جوی از مهربانی، صفا و صمیمیت در کنار همدیگه. انسان‌هایی که دلشون کوچکه میتونن مخالف بپذیرن؟ فقط نابود کن، حذف کن، دور کن. اینا دلهاشون خیلی کوچکه. سومین نشانه انشراح صدر مخالف پذیری در کنار خودت، فرهنگ همزیستی و تعایش. چقدر زیباست که به مخالفمون فرصت بدیم، قضاوت نکنیم. تو حق نداری درباره هیچ کس قضاوت بکنید. احکم الحاکمین خودشه. اگه دوست داریش کمکش کن. تو حق نداری اگه شرابخوری داره شراب میخوره بگی این ملعون نجس شراب خورده، این جهنمیه. گریه و زاری و تواضع و معصیت خیلی بهتر از تکبر و عبادته. اونی که با نمازش مغروره، با 2 رکعت نماز و روزش مغروره، خیلی دورتره. آیا نمیترسی که فردا اون شرابکار توبه بکنه بیاد جای تو و تو با نمازت مغرورید، منت سر خدا و خلق خدا میذارید بیرید جای اون؟ بعضی انسان ها پشت تسبیحشون قایم شدن، بعضی انسان ها پشت حجشون قایم شدن. طرف فکر میکنه وقتی رفت حاجی شد دیگه هر کاری دلش میخواد بکنه، یه مجوز حج رفتن. بعضی ها پشت نمازشون قایم شدن، هر کسی نماز میخونه دیگه آزاده. نه، اینطوری نیست. اگر راست میگی کمکش کن تا دست از این شراب بکشه. علمای ما عادت کردن فقط میرن مسجد مدرسه دینی، مسجد مدرسه دینی، تو بازار نمیرن چون اونجا اهل معصیتن. اگه گاه وقتم تو بازار برن اینطوری باید برن که چشمشون به نامحرم نیفته. پس بشین تو خونه تا جوانا بیان، برو تو مسجد بشین تا جوانا بیان، برو تو مدرسه دینی بشین دور خودت هم یه دیوار بکش تا جوانا بیان. بابا تو مسئول متدینین هستی، مسئول اونا هم هستید. اونا هم بگردن تو حق دارن. علما تو عروسی نمیرن که اونجا، اگه بزرگان تو عروسی نمیرن، تو بازار نرن، تو محل کار مردم نرن، تو دانشگاه نرن، کنار ساحل نرن، تو پارک نرن، طوری شده که علما دیگه روشون نمیشه تو پارک برن، روشون نمیشه تو بازار برن. با بازار یثرب یه روزی دست یهود بود. اقتصاد یثرب قبل از هجرت رسول الله صلی الله علیه و دست یهود بود. 3 قبیله بزرگ یهود در یثرب زندگی میکردن، قبیله بنی نظیر و بنی قینقاع و بنی قریظه. وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم رفت نگفت برید بازارشون رو نابود بکنید. حرفه، فن، تجارت، بازار، کشاورزی دست یهود بود. پیامبر یکی یکی صحابه رو فرستاد تو بازار. به جایی رسید که بازار مدینه دست 10 مبشره به بهشت افتاد. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما گاه وقتی با یک غلامی داشت میرفت تو بازار، مغازه به مغازه سلام میکرد، دعای برکت میکرد، میرن مغازه بعدی. بعد غلامش میگفت سرورم، سیدم، چیزی نخریدید؟ بازار محل خرید و فروشه. گفت چرا نمیفهمی؟ ما رفتیم بر اهل بازار سلام بکنیم، دعای برکت بکنیم، انگیزه روشون بدیم تا این سنگر رو حفظ بکنن. انسانهای بی تقوا اگر بازار رو قبضه کردن، اقتصاد، مالی هم که کمک میکنن، اصلا اقتصاد وقتی که مسموم شد دیگه نه نماز جواب میده، نه روزه جواب میده، نه تلاوت قرآن جواب میده، نه حج جواب میده. اقتصاد رو باید سالم نگه داشت، فرهنگ رو باید سالم نگه داشت. اگر امکان گناه و استمرار گناه برای انسان ممکن نباشد، توبه فایده‌ای ندارد. توبه جذاب و زیباست که استمرار گناه برای تو باشد. دیگه از خدا میترسم. من میرم تو بازار چشمی به نامحرم افتاد، چشمی بداد پایین. ولی من نمیرم بازار چون که اگه برم چشمم به نامحرم افتاده، پس تو خیلی ضعیف الایمانید. یه وقتی مفتی اعظم
عربستان بود اگه اشتباه نکنم، گفته بود من الحمدلله میگم که تو تلویزیون من، تو خونه من تلویزیون نیست. خیلی ضعیفی، خیلی ضعیفی. و تو خونه تو کاردم نباید باشه، تبرم نباید باشه، کبریت هم نباید باشه، نفتم نباید باشه، گازم نباید باشه. تو اینقدر ضعیفی و بچه ها ضعیف تربیت کردی که و این معاذ الله کجاست؟ و معاذ الله کجاست؟ برای هر یوسفی زلیخایی هست. زلیخا به یوسف گفت هی تلک، گفت معاذ الله انه ربی احسن مثوای. پدیده ها رو نمیشه از همه گرفت، جمعش کرد. پدیده ها باید جهت داد. اینترنت پدیده هست، فضای مجازی، این امکاناتی که الان هست، همین امکاناتی که اینجاست الان این برنامه رو جهانی کرده، آنلاین داره پخش میشه دنیا به زبانهای مختلف. حداقل 150 میلیون نفر فارسی زبان دارن مشاهده میکنن. چقدر فایده داره؟ پس سومین عامل انشراح صدر مخالف پذیری است. بیایم در کنار هم زندگی بکنیم. تشنج و تقابل و افراطیگری و خشونت و حذف و محرم و نامحرم و اینا رو دور بریزیم. خب امشب عروسیه. خیلی برنامه خوب دوستان ارائه دادن، خیلی عالی بود، خیلی عالی بود، چیزهای خیلی خوب شنیدیم، حس و حالمون عوض شد. چند تا فلسفه برای ازدواج هست. یک، خوشنودی خدا و رسول خدا، امر خدا و رسول خداست. و انکحوا الایام منکم و الصالحین من عبادکم و امائکم ان یکونوا فقراء یغنیهم الله من فضله. پس اولین فلسفه ازدواج امر خدا به جا آوردن که خدا و رسول خدا از ما خوشنود باشن. دعا میکنیم خداوند از این نور چشممون داوود و همچنین همسر محترمی ایشان خوشنود و راضی باشن. بگید آمین. دومین فلسفهش رسیدن به شرم و حیا و عفت و پاک دامنی است. خداوند تضمین کرده هر کسی که پناه بیاره به ازدواج و فرار بکنه از بی‌عفتی و پناه بیاره به ازدواج، به آغوش ازدواج و عفت و پاک دامنی، بر من واجبه که ازش حمایت بکنم. خداوند تعهد داده، گفته بر من واجبه که ازش حمایت بکنم. اگر فقیر بود از فضل خودم، نگفته از مال دیگران، از فضل خودم اونو غنی میکنم. همین آیه که تلاوت کردم به 3 نفر خدا تعهد داده که بر من واجب نصرتشون. یک جوانی که به خاطر ترس از واقع شدن در حرام به ازدواج پناه بیاره. ازدواج آسان بگیرید. در کشور ما بین 10، 12 تا 15 میلیون جوان تو ترافیک ازدواجن. از خدا بترسید، به بچه هاتون رحم بکنید. کشور ما یکی از جوانترین کشورهای دنیاست، بالاترین جمعیت جوان دنیا رو داریم. 13-14 میلیون تو ترافیک ازدواجن. زن حلال 500 میلیون، 1 میلیارد 2 میلیارد پول میخواد. حرام مفتی چیزم بهش میدن. بزرگترها به جواناشون رحم بکنن. اینا فرزندان ما هستن، جگرگوشه های ما هستن. پدر عروس خانم مسائل رو براش آسان بگیره، فردا این پدر نوه تو میشه. همین دامادی که آمده خواستگاری دخترت میشه داماد تو، بعد تو رو پدر بزرگ میکنه، به کمال انسانی میرسونه. تو پدر بودی الان میشی پدر بزرگ، نوه هاتو میبینید، نتیجه هاتو میبینید. بعضی از پدر خانم‌ها شب اول میخوان دامادشون رو چپاول بکنه، غارت، مفلس، هر چی داره
200 میلیون شیربها، 500 میلیون فلان، 100 میلیون به حساب مادرش بریز، 200 میلیون به حساب فلانش بریز. عجب. یعنی این پدر دنبال عفت دخترشه؟ چرا آمار طلاق در کشور ما داره بالا میره؟ در یک روستایی شاید در جنوب ایران، خب من 15 سال قبل از انقلاب بودم، باقیش هم تو انقلاب اسلامی بودم، از هر 4 ازدواج چند سال پیش 1/4 منجر به طلاق بود. الان کم کم داره میرسه به نصف. یعنی ما در سال چیزی حدود بین 700 تا 800 هزار ازدواج در کشور داریم. این آمار چند سال پیشه. از اون طرف از هر 4 ازدواج 1/4 منجر به طلاق میشه زیر 2 سال ازدواج. شاید در جنوب ما، در استانهای جنوبی، در سال میگذشت 50 تا طلاق نبود. تو استان هرمزگان بین شیعه و سنی، بین همه. الان تو یک روستا، نمیگم کجاست، 2500 نفر جمعیتش، 30 تا طلاق تو یک روستا. امام جمعه میره روی منبر گریه میکنه. چرا گریه میکنید؟ وقتی دعوت شدی به سفره عقد، اگه گفت مهریه 500 مسقال یا سکه طلا، اونجا تو بلند شو بگو من همچی عقدی رو نمی نویسم. رفتم پیش اون عالم، ننوشت. همطوری دست دختر حرام رو میگیره میبر تو خونش. نه، به اندازه سال تولدش 1300 و فلان سکه. 20,000 نفر زندانن به خاطر مهریه. نه همش فریبکاریه. بابا هدف عفته که جوانای ما آرام و قرار بگیرن، استقرار پیدا بکنن، جشنشون بگیریم، شاد بشیم، بتونیم مردم رو دعوت بکنیم، دعای برکت براشون بکنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هرچه آمار ازدواج بالاتر بره، آمار جرم و جنایت و ناامنی و اینا پایین میاد. اینا رو پایین بیاریم. چطوری آمار ازدواج بالا میره؟ زمانی که مهریه کم باشه، خرج و مخارج عروسی کم باشه، عروسی سبک باشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده با برکت ترین زنی که مخارج عروسیش سبک باشه. خب پدر عروس، پدر داماد همه مسلمانن. یعنی نمیخوای دعای برکت پیامبر نصیبت بشه؟ کمک بکنید. عروسی‌های جمعی من پیشنهاد میدم با حاجی سلمان، با حاجی حسن، دفعه دیگه وقتی میخوان عروسی برگزار بکنن تو این منطقه، اینجا 20 نفر داماد بگذارن، جمع بکنن. بچهای روستاها اینجا نبود، روستاهای اطراف مدیریت بکنن. هر 4 ماه یک بار عروسی جمعی. من چندی پیش داخل رمکان جزیره بودم، 41 داماد، به جای 1 نفر 41 داماد نشسته بودن یک شب. این کار فرهنگی بزرگ. خدا از تون راضی میشه. کمتر از جهاد نیست، کمتر از حج نیست، کمتر از عمره نیست. ولیمه یک ولیمه، برنامه یک برنامه، چقدر خوشحالی میشه. چطوری جوانان ما به عفت برسن؟ این نقطه خیلی بهش توجه بکنید. ازدواج مصلحتی نیست. بعضی مادرها، بعضی پدرها اگر با دختر عمود، با پسر عمود، با دختر خالت، با دختر عمت، با فلان ازدواج نکردی، شیر من بر تو حرام. معذرت میخوام. میگه تو همسرشید، شیرم حرام یعنی چی؟ خوبی یک طرف، تقوا و خدا ترسی یک طرف، جذابیت زن و مرد برای همدیگه. در کنار خوبی و پاکی و تقوا و تدین باید زن و مرد جذابیت داشته باشن برای همدیگه تا عفت حاصل بشه. اگر دختر و پسرمون همدیگه نمیخوان، اجبارشون نکنید. بعد از 3 تا 4 تا بچه خودشون نشون میده. و غذایی که دوست نداره تو چرا وادارش میکنید؟ یه خوبی دیگه که دلش هم بخواد بهش بدید. باید برای همدیگه جذابیت داشته باشن. جمال منظورم نیست، جذابیت غیر از جماله، مهر غیر از جماله.
شاید از نظر تو زیبا نباشه، جذاب نباشه، ولی برای شوهری که خودش رو انتخاب کرده، اونو انتخاب کرده، براش جذابه. اجازه بدید. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر دختر و پسر که قصد ازدواج دارن بتونن جایی از بدن همدست همدیگه، صورت همدیگه رو ببینن، تو بعضی از قبایل، در بعضی از کشورها، تو بعضی از استانهای خودمون، تو شکم مادر دختر رو به اسم فلان پسر میکنن. ندیده. میگه اگر همدیگه رو ببینن کمک میکنه که زندگیشون بیشتر تداوم پیدا بکنه. فلسفه بعدی تولید نسل. بچه رو برای خدا تعریف کن، برای رب تعریف کن چی میخوای. بعضی مادران میدونی چی تعریف میکنن؟ بچه‌ای میخوام که خوشگلتر از همه باشه تو منطقه، چشمش اینطوری باشه، گردنش غزالی باشه، چشمش گاوی باشه، ساق پاش اینطوری باشه، رنگ موش اینطوری باشه. و همه چی گفتی، چی کم میاد؟ بگو خدایا فرزندی به من بده، حتما پسر باشه، حتما پسر باشه. بگو خدایا فرزندی به من بده، فرزندی، نگو دختر پسر، فرزندی به من بده که سالم در جسمش باشه. حتما مسائل ژنتیکی رو برید، حتما آزمایش رو برید انجام بدید. استان هرمزگان یکی از استانهایی است که واقعا وقتی انسان میره مرکز تالاسمی، واقعا این دل تو سینه طاقت نمیکنید. میرن که این آزمایشگاه نمیرن و خیلی هاشون هم ازدواج فامیلی. خدایا فرزند سالم، راهش اینه که برید آزمایش بدید مسائل ژنتیکی رو. خیلی کمک میکنه. فردا این بچه معلول رو دست میمونه، شرمنده خدا و این بچت میشید، ولی جنایتکار خودت بودید. قبل از اینکه دل ببندید اول با فکره، قبل از اینکه با چشمت و دلت عاشق بشید اول با فکرت. هیچ مشکلی نیست تا ازدواج نشده از هم جدا بشید، خدا روزی تو رو جای دیگه رسونده، ولی این همه محبت ها میریزه، شهوت ها تمام میشه، خودت میمونی با بچه معلول. خدای فرزندی به من بده که سالم در جسمش باشه، صالح در اخلاقش باشه، مصلح و مفید برای جامعهش باشه. اشکال نداره خوشگلم باشه، چه اشکالی داره؟ ولی اگه خوشگل باشه صالح نباشه چی میشه؟ خوشگل باشه سالم نباشه چی میشه؟ خوشگل باشه جذاب باشه منحرف بشه چی میشه؟ خیلی از اونهایی که زیبان فریبشون میدن، تو برای هنرپیشگی خوبی، تو برای خوانندگی خوبی، تو برای تبلیغات نمیدونم روی شامپو و صابون لوکس خوبید، تو برای فلان خوبید، تو برای مد لباس خوبید. پس اینو از خداوند چه؟ دوستی داشتم تاجر بود، فرش فروش بود، میگه همش خانمم دختر به دنیا می آورد. یه روز یه نفر منو وسوسه کرد، گفت آجی این همه پول یه نفر نداری که نامت بلند بکنه؟ گفت نامم چطوری بلند بشه؟ گفت یه پسر ندارید، اینا همه به اسم زنته، یه پسر ندارید، این دخترها همه به اسم دامادشونه. گفتم چه کار کنم؟ گفت برو یه زن بگیر تا خدا بهت پسر بده. میگه یه لحظه غافل شدم، وسوسه شدم، فکر میکرد که نامش با فقط پسر بلند میشه. یه وقتی با دختر صالح و مصلح هم بلند میشه، از همون دختر نوه پسر صالحی که دنیا را پر از علم میکنه، پر از تقوا میکنه، خدوم میشه. اینو داشته باشید. من یه چیز دیگه یادم نره،
ما یک دکتر شمالی داشتیم تو محله سرو، دکتر کاکاوان، تو بندر لنگه است الان. شاید بعضی بندر لنگه ها اونو، این چند سال تو منطقه ما بود، تو تازیان بود، تو روستاهای اطراف بندر، چند سال هم تو سرو بود. با ما خیلی صمیمی بود. یه نامه نوشته بود به انجمن که هر مریضی که به انجمن مراجعه میکنه، انجمن یادداشت بده بیاد اینجا، من رایگان با داروش با آمپولش. باشه چشم آقای دکتر. به خواهرم همشه که مرکز حفظ و مرکز دانشجویی داشت، خالاشه، نوشته بود که هر چی مریض هست بفرست. یه روز من بهش گفتم دکتر جان، خب تو از ما که نمیگیری بزید، از این همه که انجمن معرفی میکنه نمیگیرید، هرچی مسجد معرفی میکنه نمیگیرید، هرچی از خوابگاه دانشجو و کلاس حفظ نمیگیرید، تو اینجا خونه دارید، اجار کردید، مطب دارید، پول آب، برق، تلفن و گفت شیخ خدا خیرتون بده که شما معرفی میکنید، من هنوز از دین مادر بزرگم در نیامدم. گفتم داستان مادر بزرگ چیه؟ گفت وقتی من برای پزشکی میخوندم به مادر بزرگم گفتم تو دعا بکن تا من پزشک بشم. گفت پسرم من دعا میکنم اگه تو پزشک شدی 1000 تا مریض تن خیرت خودت برای من هدیه میدید. گفت شیخ من هنوز به مادر بزرگم قول دادم که وقتی پزشک شدم 1000 تا مریض و مجانا تن خیر مادر بزرگم. هنوز 1000 تا مال مادر بزرگم تمام نشده. بعد پدر بزرگم، بعد مادرم، بعد پدرم، بعد معلمم. سبحان الله. همچه فرزندایی هم هستن. بالاخره این حاجی وسوسه شد، ازدواج کرد، 2 تا زنهاش با هم باردار شدن. سبحان الله. زایمان کردن شیخ سلمان. شیخ سلمان میدونه من چی میخوام بگم. اولی پسر آورد، دومی دختر آورد. ببخشید درسته؟ اولی پسر آورد که ترکش کرده بود، به خاطر پسر رفت با دومی ازدواج کرد. دومی که به خاطر دختر گرفته بود، به خاطر پسر گرفته بود، دختر آورد. یه حاجی به سجده افتاد، میگه خودم گوشم و محکم اینطوری گرفتم، فشار دادم، خدایا توبه نصوح، غلط کردم، دخالت در کار تو نمی کنم، خدایا صالح شما، خدایا صالح شما. این مثل همون داستان خوله بنت ثعلبه و اوس ابن صامت میمونه. سوره مجادله رو خوندید که چیزی به اسم ظهار شنیدید؟ با تا دسته‌دار زا، ظهار، هد و چشم، الف را. اگر مردی به زنش بگه انت علیک ظهر امی، تو به زنش بگه مردی کمر تو مثل کمر مادر منه، دست تو مثل دست مادر منه، این زن برش حرام میشه، دست نمیتونه بهش بزنه. زن آدم مثل مادر آدم نیست، هیچ موقع حلال مثل حرام نیست و حرام مثل حلال نیست. زن آدم مثل خاله آدم نیست. اگر مردی به زنش بگه زنش کفاره مغلظی میخواد، 2 ماه پی در پی با روزه بگیره اگه بخواد دست به زنش بزنه. چه راحت بعضی موقع زنمون تشبیه به مادرمون میکنیم، تشبیه به خواهرمون میکنیم، تشبیه به دخترمون میکنیم. این کلمات خیلی خطرناکه، چون قرآن نمیفهمیم چی میخونیم. اوس ابن صامت به زنش خوله بنت ثعلبه گفت انت علیک ظهر امی، تو برای من مثل مادر من. این زن چادرشو برداشت، دو به طرف رسول الله صلی الله علیه و سلم، مردم لنگشو برداشت، دو به طرف دنبال زنش. اشتباه کردم 20. خداوند صدای این زن رو شنید. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها و تشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما. سوره مجادله آیات اولش رو بخونید. هنوز نرسیده بود که این آیات نازل شد بر پیامبر صلی الله علیه و سلم، با هم رسیدن. خوب دقت بکنید تو این کلمات. خوله گفت یا رسول الله شاهد باش صلی الله علیه و سلم، زمانی که من جوان بودم این مرد که اوس باشه میوه جوانی منو خورد، به من نگفت تو مثل مادر من هستی، تا تونست میوه جوانی منو خورد، به من نگفت مثل مادرم هستید، تا تونست از زمین کشاورزی برای خودش تولید کرد، کشت و زر کرد، دختر و پسر تولید کرد، به من نگفت مثل مادرم هستید. الان که نازا شدم،
به سن یائسه رسیدم، میوه جوانی ندارم، تولیدم چه متوقف شده. به من میگه تو مثل مادرم هستی. بعضی موقع چطوری ناشکری میکنی، میخوای زن بگیری برو بگیر، ولی اینطوری کفران نعمت با کسی که یک عمر با تو زندگی کرد. چه گناهی کرده که همش دخترم؟ 3 بیت شعر عربی یک روزی تو کتاب استاد رافعی تو کتابخانه دانشگاه اسلامی ورق میزدم، این 3 بیت شعر رو به عنوان لطیفه ولی خیلی پرمحتواست. به این 3 بیت شعر رسیدم که یک شخصی بود به اسم ابو حمزه، قهر کرده بود از خانه که زنش فقط دختر میاره، پسر نمیاره. رفته بود خانه همسایه، نمیامد خونه. بعد از چند ماه این زنش کاغذی برداشت، شاعر بود و حکیم بود، 3 بیت شعر نوشت فرستاد پیش شوهرش ابو حمزه. شما عربی بلدید دیگه همتون. میگه مال ابی حمزه لا یاتینا یظل فی البیت الذی یلینا غضبان الا نلد البنینا تالله ما ذلک فی ایدینا. زن داره میگه و نحن کالارض لزارعینا ننبت ما قد زرعوه فینا. سبحان الله. میگه این ابو حمزه چشه؟ ناراحته، شبا خونه همسایه میخوابه، خونه بغل دستی نمیاد خونه، قهر کرده، ناراحته، خشمگینه، غضبان از این که ما دختر به دنیا میاریم پسر به دنیا نمیاریم. به خدا قسم که این دست ما نیست، ما مثل زمینی هستیم که در اختیار کشاورزیم، هر چی کاش ما درو میکنیم. ابو حمزه دید که این زنه داره راست میگه، نامه رو گذاشت تو جیبش، آمد در خونه زد، با خانمش آشتی کرد. راست میگه. حالا من نمیخوام برم تو مسائل علمیش. قرآن پر از مسائلی است که امروز طب و خیلی مسائل دیگه چه پیشگویی کرده، امروز شکوفا شده. خب در کنار این مسجد هستیم، چند جمله هم برای این مسجد. خونه هایی که کنار مسجد هستن، من یه مثال بزنم. اگر آمدی یه جای خانه درست کردید، عرب میگه الجار قبل الدار، همسایه قبل از خانه. اگه یه همسایه متین وزین با شخصیت، با تقوا، انسان مؤمن خوب مهربان آمد کنار خونت، زمین خرید، خونه درست کرد، تو خوشحال میشی یا نمیشی؟ میگی به به عجب همسایه خوب، امنیت برای خانوادمه. دلت خوش میشه که یه نفر آمده چه انسان باشه، هر کجا که باشه، همسایه تو. اما اگر خدا آمد همسایه تو شد، خانه شو بغل خانه تو درست کرد، 1000 نفر هم تو شهر شما کار میکنن. اینو تمومش کنید. ما یه مسجدی تو محلمون داریم، مسجد سلمان. تو روزی که اقتصاد خرابه، کار تعطیل تقریبا، تورم بالاست، مشکلات بیکاری هست، با طلای خواهرها داریم درست میکنیم. الان کوچکترین انگشتر، یعنی پلاک، کوچکترین پلاک 2 میلیون کمتر نیست. سهام بفروشید. اینجا یه تجارت لنتبوره، آقا هر متری مثلا 2 میلیون، یه خانواده بیاد 2 میلیون یه سهم بخره. یه متر مال من. نمیتونه 2 تا خانواده شریک بشن، 2 نفر 2 تا 1 میلیون یه سهم. اگه یه نفر میتونه 5 سهم بخره. تو یکی از روستاهای اطراف بندر عباس، روستای چاهو، مسجد درست میکردن، همه با هم شدن. یه وقتی یکی از مسئولین مسجد، امام جمعه شون، گفت شیخ یه روزی یه مادر پیری دیدم که 2 تا بز، گردن 2 تا بز گرفته آمد در مسجد. گفت جناب شیخ من پول ندارم، فقط 2 تا بز دارم، تحویل بگیر، اینو بفروش خرج مسجد بکن. من خودم یک مسجدی برای مادری درست کردم تو روستای کویی که جاست. این مادرمون تو بحرین مهیابه و سمبوسه و پکاره میفروخت و جلبی، با پول مهیابه مسجد درست کرده.
الان برید اون مسجد روستای کوچه چقدر آباده، چه کلاس‌هایی اونجا هست با پول مهیابه. اگه یه نفر 5000 تومان هم آورد ازش تحویل بگیرید، نگاه به اون رقمش نکنید. اونهایی که اینجا کار میکنن تو این محل کسب درآمد میکنن، یه حقوقشون رو بدن به این مسجد. اینجا محل کسبشون. اونهایی که زمین دارن، هرچی مسجد دورش بازتر بشه، ملحقاتش بیشتر بشه، یه پارک، یه پارکینگ، یه فضای سبز، یه کتابخانه، یه زمین ورزش کنار مسجد برای بچه‌ها، یه سالونی، اصلا یه سالن آمفی‌تئاتر، خیلی عالیه. خب در پایان دوباره تکرار میکنم، برادر و خواهران سیل زدمون رو فراموش نکنید. من تو زیارت گفتم، تو اون موقع تو لیردف تازه سیل وارد گلستان شده بود، اول گلستان بود اونجا. گفتم تو عروسی عاجل خراسی، گفتم کرمانشاه، مازندران، لرستان، خوزستان، گلستان و همه استانها و شهرهایی که سیل آمده، عزیزان هم دعای خیرشون بکنید، خدا اونها رو صبور بکنه، صبرشون، استقامتشون و شاکر باشن، هم کمکشون بکنید نزدیک فقر تبدیل به کفر بشه. یکی از علما میگه یه زمانی قحطی آمد در نیشابور، اون موقع من فهمیدم که نام اعظم خدا در نیشابور نان است. میگه تعجب کردن که من گفتم نام اعظم خدا که مردم دارن فریاد میزنن نان نان. دیدم که صدای اذان از مناره ها چه تعطیل شد، دیدم که در مساجد قفل شد، نماز جمعه برگزار نشد، نماز یومیه برگزار نمیشد، دیگه هیچ صدایی نبود، فقط صدای نان. فهمیدم که نام اعظم خدا نان است. اونهایی که اضافه بر زندگیشون دارن اسراف نکنن. چه از کانال دولت اطمینان دارید، هلال احمر، بهزیستی، کمیته امام. اگر اطمینان ندارید، انجمنهای خیریه که اطمینان دارید، دوستانی که تو اون شهرها و استانها اطمینان بهشون دارید، مهم که این کمک رو بفرستید. اوائل سیل احساسات خیلی بالاست، همه میشتابن کمک میکنن. اوائل زلزله ماه اول همه میرن، ولی یک ماه دو ماه که گذشت احساسات میاد پایین، کم میشه، همه فراموش میکنن، مشغول خودشون میشن. اعلام کردن تو استان هرمزگان شاید سیل بیاد و آف گرفتگی. چقدر ما بی‌طاقت و بیقرار شدیم، ولی اون مساکین که هم میهنان ما هستن، تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامد مهن آدمی. وضعیت خیلی سختی است. کل سرمایه به زندگیشون رو از دست دادن، آب بره، خونه های دیگه هم وجود نداره. چقدر مدارس متوقف شده، مخروبه شده، چقدر درمانگاه ها، بیمارستان ها، ادارات، پل ها، راه ها، جاده ها. مردم بی سرپناه شدن. سرمایه یک عمر 60-70 سال 4 تا خش گذاشتن، 2 تا اتاق هم برای دختر و پسرشون درست کردن، دامادشون بکنن، ارثشون بکنن، همه یک جا رفت. همدردی لازمه، همدردی عملی. ما نقص مال من صدقه، هیچ مالی از صدقه کم نمیشه. خب از حوصله همتون تشکر میکنم، برای همتون آرزوی موفقیت میکنم. امیدوارم که این مراسم بر همه مبارک باشه، بالاخص داماد عزیز جلسه، همسر محترمیشون، پدر و مادرشون، کل طایفه مردم خوب این روستا، همه شما سرورانی که علاقمند و دوستدار این خانواده و این روستا و این طایفه بودید، حضورتون گرامی باد. همه و همه تشکر و قدردانی میکنم از اینکه ما رو دعوت کردی، اکرام کردی، گرامی داشتید. بازم ممنونم. خداوند به همتون جزای خیر بده. ثمره این مراسم و این ازدواج برای هم داماد و هم شما خیر و برکت
و ایمان و امنیت و آرامش باشه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. و اصحابه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه نعمت‌ها و توفیقات و همه الطاف و عنایت‌هایش. همیشه سپاسگزاری و شکرگزاری و قدرشناسی از هر نعمتی و هر توجهی، چه از جانب الله جل جلاله و چه از جانب بندگان الله، مایه خیر و برکت و رشد و توسعه و توانمندی بوده و هست و خواهد بود. لئن شکرتم لازیدنکم. اگر ما خدماتی که و محبت هایی که به ما و شما می شود، چه از جانب الله چه از جانب خلق الله و بندگان الله، محبت هایی که به انسان میشه و خدماتی که به انسان داده میشه، هم از جانب الله هم از جانب بندگان الله. اگر ما این محبت ها و این خدمات رو با خوبی پاسخ بدیم، با نیکی پاسخ بدیم، با تشکر و قدردانی و سپاسگزاری پاسخ بدیم، در حقیقت نعمت ها رو در آینده دوباره این خدمات رو جلب خودمون کردیم و این وعده خداونده. لئن شکرتم لازیدنکم. اگر بنده شکرگزاری بودید، من نعمت ها رو برای شما چه مضاعف میکنم، افزایش میدم، توسعه میدم. پس برمیگرده به خودمون، اینکه چقدر خودمون تعاملمون با کسانی که به ما خدمات میدن عالی باشه. تو بحث خلق خدا هم همینه. اگه کسی یه کار خوبی، یه خدمت خوبی برای تو انجام داد، تشکر کردید، براش دعای خیر کردید، بار دوم هم برات انجام میده. ولی اگر یه کار خوبی برات انجام داد، باش برخورد کردید، تشکر نکردید، خب قطعا بار دوم دیگه برات انجام نمیده. میگه این لایق نمیشه، این لایق خوبی نمیشه. خب کی اینجا ضرر میکنه؟ اون کسی که خوبی به تو کرده، حالا چه الله باشه یا چه خلق خدا باشه. یا خودت ضرر میکنید، از خدمات بعدی محروم میمونید. انسان‌ها دنبال انسان‌های خوبن، الله هم دنبال انسان‌های خوبه، بندگان خوبه. هر بنده‌ای که شاکره، نعمت‌ها رو سرازیرش میکنه، حمایت‌هاشو، مغفرتشو، حفاظتشو، برکاتشو. الله ولی الذین آمنوا. درسته؟ ان الله یدافع عن الذین آمنوا. خدا دفاع میکنه از کسانی که ایمان آوردن. سبحان الله، خدا دفاع میکنه. خب پس تمرین شکر بکنیم، تمرین سپاسگزاری بکنیم، بندگان قدرشناسی باشیم. حتی اگه یه نفر یه لیوان آب دست ما داد، بگیم جزاک الله خیرا. این لیوان آب رو فراموش نکنیم تا آخر عمرمون. انسان‌های مسلمان و مؤمن واقعی کسانی هستند که خوبی دیگران رو در حق خودشون فراموش نمی‌کنن. حتی اگه یه لیوان آب باشه، تا آخر عمرشون فراموش نمی‌کنن.
این برای انسان ماندگاره. این اصالت هست. اصالت این که خدمات و خوبی دیگران در حق خودت فراموش نکنید. یک چیز دیگه هم هیچ موقع فراموش نمی کنن. انسان مؤمن واقعی دو چیز هیچ موقع فراموش نمی کنه. یکی خوبی دیگران در حق خودش و یکی بدی خودش در حق دیگران. این هم فراموش نمی کنه. همیشه بیادشه که یک معذرت خواهی بکنه. حتی اگه طرف رو پیدا نکنه، طرف از دنیا رفته باشه، همون بدی که در حقش در حیاتش کرده یادشه، همیشه براش دعای خیر میکنه. طرف از دنیا رفته، دسترسی بهش نداره که ازش حلالی بطلبه، ولی بعد از هر نماز، تو هر جلسه، هر وقت برای خودش دعا کرد، اون بدی خودش هیچ موقع فراموش نمیکنه. همینجور دعای خیرش میکنه طول عمرش تا خدا ازش راضی باشه، که در روز قیامت خدا اون بنده رو ازش راضی بکنه. و انسان مسلمان دو چیزم همیشه فراموش میکنه، تو ذهن خودش قرار نمیده. یکی خوبی خودش در حق دیگران، یکی بدی دیگران در حق خودش. این دو چیزم فراموش میکنه. اگه فراموش نکنه خب مشکل پیدا میکنه. اگه کسی خوبی خودش در حق دیگران فراموش نکنه، همیشه به رخشون بکشه، همیشه منت سرشون بذاره، تو نیکی میکنه و در دجله انداز. وقتی کار خوبی برای دیگران انجام دادید فراموشش کن، چون اگه فراموش نکنی منت میذارید. من فلان تاریخ برای تو فلان کار کردم، برای تو فلان کار کردم، برای تو فلان کار کردم، خود دیگه خراب میشه. انسان مسلمان واقعی بدی خودش هم در حق دیگران، بدی دیگران هم باید در حق خودش فراموش بکنه. یک کسی یه وقتی به تو یه چیزی گفته، یه بدی کرده. انسانهای بزرگ بدی دیگران رو نمیتونن تو حافظه‌شون و دلشون نگه بدارن، وگرنه نمیتونن زندگی بکنن، وگرنه بزرگ نیستن. اگه حب و انتقام و همینجور خودخوری همراهشونه تا چه هنگام مرد. اگه بتونیم بدی دیگران رو فراموش بکنیم در حق خودمون. کسی یه وقتی به من تو یک چیزی گفته، غیبتی کرده، بهتانی زده، تهمتی زده، و این فراموش کردن خصلت پیامبرانه، و بعد براشون دعای خیر کردن. در حقیقت وقتی یه نفر بدی در حق کسی میکنه، در حقیقت اگه خوب نگاه بکنید، به خاطر خدا صبور باشید، در حقیقت به تو داره خوبی میکنه، حسنات تو رو داره افزایش میده. اگه خوب نگاه بکنید. اگه جوابش دادی که تو دیگه حق تو گرفتید، اگه جوابش ندادید، اینجا چه؟ تو نزد خدا مزد دارید، مگر در یک حالت که اون بدی لطمه زدن به جامعه و پیشرفت جامعه باشه و گستاخی باشه، که باید جلوش ایستاد، اما مؤدبانه، با قدرت باید جلوش ایستاد. کسی جامعه داره فساد میکنه، نابودی میکنه، جامعه رو به خاک و خون میکشونه، قلدری داره میکنه، اینجا چه؟ اینجا باید افرادی باشن قاطع، متحد، منسجم، که جلوش میایستن و به ظالم بگن قف ای ظالم، به تو اجازه نمیدیم در جامعه ما این همه گستاخی بکنیم، ما جامعه سالم میکنیم. این یه بحث جداگانه است. پیامبر صلی الله علیه وسلم چه تونست ببخشه. بخشیدن یکی از اوصاف و نامهای خداونده، عفو. الله میبخشه. چرا خودشو عفو معرفی کرده؟
که بندگانش هم الگو برداری بکنن. اگه الله میبخشه، من و تو کی هستیم که نمیبخشیم؟ الله که هم قدرت داره، هم رب العزت و الجلال هست، هم قوی است، و بخشیدن آدم ضعیف که از روی ناتوانی است. اگه کسی قدرت نداره که انتقام بگیره بگه حالا من میبخشم، خب این بخشندگی به درد نمیخوره. این بخشندگی هنر نمیخواد، زورش نمیرسه انتقام بگیره. بخشندگی کسی هنر و فضیلت و ارزشه که بتونه انتقام بگیره، بگه من به خاطر خدا بخشیدم، از حقم گذشتم. اینجاست که الله که این همه قدرت داره میگه من بندگانم میبخشم، تا شما هم الگو برداری بکنید، تا شما هم بخشنده بشید. از بخشندگی هیچی از انسان کم نمیشه، بلکه به بزرگی انسان چه اضافه میشه. جامعه‌ای که بتونن همدیگر رو ببخشن، عیوب همدیگر رو چشم‌پوشی بکنن، از اشتباهات همدیگه گذشت بکنن، به دل نگیرن، همدیگر رو تذکر بدن، اون جامعه جامعه مدنی است، اون جامعه جامعه خوبی است. پس انسان مسلمان دو چیز رو باید فراموش بکنه: یک، خوبی خودش در حق دیگران، و دو، بدی دیگران در حق خودش. هر کسی این کار کرد اون آدم بزرگیه، اون آدم مصلحیه، اون معلمه، اون مربی است. دو چیز دیگر هم هیچ موقع نباید فراموش بکنه: خوبی دیگران، اینو نباید فراموش بکنه. حتی اگر یه خدمت کوچیکی باشه و همیشه براش دعا بکنید. این بابی که بحث امروز ماست، اون مقدمه ای بود، باب مجاهدت هست. امام نووی در کتاب ریاض الصالحین و همه کتاب‌هایی که وجود داره، کتاب‌های دینی، ابواب هست، یعنی قسم قسم، هر مسئله ای رو یک قسمی آیات و احادیثی که در اون رابطه هست آوردن زیر اون باب، زیر اون قسم. اگه یادتون میاد چند روز پیش در نماز ظهر باب چی رو خوندیم؟ یک حدیثی، باب یقین و توکل، یادتون هست؟ یه حدیث هم اونجا مطرح کردیم، خوندیم و شرح دادیم: لا یرقون ولا یسترقون ولا یتطیرون و علی ربهم یتوکلون. این چهارتا رو فراموش نکنید و از خدا بخواید که جزو 70,000 نفر باشید که بدون حساب و عذاب وارد بهشت میشن و براش تلاش بکنید، عقیدتون رو درست بکنید. اما این باب چیه؟ باب مجاهدت هست. یعنی چی؟ یعنی مبارزه با نفس. انسان نمیتونه تو هیچ میدانی از میادین مبارزه پیروز بشه مگر این که در میدان مبارزه با خویشتن پیروز بشه. سید قطب رحمت الله علیه میفرمایند یکی از مفسرین معاصره که خاتمه زندگی پربرکتش با شهادت خاتمه پیدا کرد، اعدام شد دیگه در مصر.
کتاب تفسیر فی ظلال قرآن نوشته که ترجمه شده به زبان فارسی. یک جمله مشهوری دارن میگه اقم دولت الاسلام فی نفسک تقم علی ارضک. دولت اسلام در درون خودت، در نفس خودت برپا بکن، در سرزمین تو برپا خواهد شد. سبحان الله. ما انتظار خوشی و امنیت و پیروزی در هیچ میدانی نداشته باشیم مگر این که در میدان مبارزه و مجاهدت با نفس خودمون اول پیروز بشیم. باید این نفس رو مطیع خدا بکنیم. نفس سرکشه. انسان یک نفس داره، 3 تا وصف پیدا میکنه، 3 تا حالت پیدا میکنه. حالا نگاه بکن ما و شما جزء کدوم یکی هستیم. نفس اول نفس مطمئنه هست، نفس دوم نفس اماره هست، نفس سوم نفس لوامه هست. خوب دقت بکنی، یک نفس بیشتر نیست، ولی به تناسب برخورد خودمون با نفسمون و خیشتنمون 3 تا وصف پیدا میکنه، 3 تا حالت پیدا میکنه. ما 3 تا که نفس نداریم، یه نفس داریم، ولی 3 تا حالت پیدا میکنه. حالت اول نفس مطمئنه هست. حالت دوم اگر مهار نشه، کنترل نشه، تبدیل به نفس اماره میشه، افسار گسیخته میشه، شیطنت میکنه. حالت سوم اگه گاه وقتی مواظبش باشیم، گاه وقتی رهاش بکنیم، نفس لوامه میشه، سرزنش کننده. پس چند تا نفس هست؟ یک نفس چند تا حالت داره؟ 3 تا حالت. نفس مطمئنه، به اطمینان و آرامش رسیده، به امنیت رسیده. چطوری نفس به امنیت میرسه؟ به 2 حالت. این که نفس رو وادار بکنی به طاعت و فرمانبرداری از خداوند، 2 و این که نفس رو عادت بدید به ترک گناه. با 2 کار نفس انسان به اطمینان میرسه، صاحب نفس مطمئنه میشه. سبحان الله. نفسی نفس مطمئنه هست که صاحبش اون نفسش رو وادار بکنه به طاعت و بندگی و فرمانبرداری از خداوند. بیایم رو خودمون کار بکنیم. از همین امروزی که این حدیث رو داریم میخونیم، باور بکنیم نتیجه میگیریم. الان نفس سوار ماست، ما به نفس الان داریم سواری میدیم، ولی ما بیایم مسلط بر نفسمون بشیم. خیلی وقتا ما به شیطان سواری میدیم. سبحان الله. خودمونو، یعنی طوری ما رو لگام کرده، پاشم میتکنه سواره، برو کاباره، برو بار، برو آبجو بخور، برو ظلم بکن، سواره. 2 تا لنگش هم داره میتکنه. گوشت هم گرفته، اختیار از خودت نداری. برای من پیش آمده یا نیومده؟ برای هممون پیش آمده، کسی مستثنا نیست، بجز پیامبران که معصوم بودن. با وجودی که پیامبران معصوم بودن، ولی خیلی تواضع دارن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید هیچ کس به عملش وارد بهشت نمیشه مگر این که رحمت خدا شامل حالش بشه، مگر این که رحمت خدا اونو در بر بگیره. گفتن حتی انت یا رسول الله، حتی تو؟ گفت حتی من، مگر این که رحمت خدا شامل حال من باشه. سبحان الله. دیگه ما میخوایم پوز بدیم با 2 رکعت نمازمون. حالا اگر این نفس عادت دادیم و تمرین دادیم بر طاعت خدا و بر اجتناب معصیت و گناه و معصیت خدا، این نفس مطیع میشه.
یکی از بزرگان دین میگه که 20 سال من تلاش کردم تا این که کلمه توحید از زبانم بیارم تو دلم. میگه من گفتم اشهد ان لا اله الا الله با زبانم، ولی تو دلم نمی آمد. فاصله زبان دهان تا دل چقدر؟ این دستت اینطوری بذار میشه یک وجب، این انگشت بزرگت بذار رو لبت، همونجا که زبانت، اون کوچکه رو بذار رو دلت، یک وجب بیشتر نیست. میگه 20 سال مجاهدت کردم تا این یک وجب راه، تا این کلمه توحید آوردم تو دلم. وقتی آمد تو دلم قرار گرفت، 20 سال از عبادت و بندگی خدا لذت بردم. سبحان الله. حالا من بگم تو یک جمله هست من خوب هستم، تمام شد. یعنی حالا اگه مختصرترش بکنم من خوبم، یعنی تمام شد، هیچ مجاهدتی لازم نیست. پس بگم من دکترم، من مهندسم، یعنی همین که گفتم من خوبم یعنی خوب شدم. من مهندسم، مهندس شدم. من طبیبم، دو کلمه است که طبیب شدم. حداقل با 20 سال 30 سال درس بخونی تا طبیب بشی. همین که تو بگی من خوبم، تو باید 20 سال 30 سال تلاش بکنید. من بنده خدا هستم، باید تلاش بکنید. به زبان خیلی راحته. حالت ما مثل این شده که یه نفر رو کاغذ بنویسن، رو کمرش بچسبونن که این آقای پزشکه. حالا رو کمر ما کاغذ چسباندن، رو لباسمون این مسلمانه. این خوشناسنامه است. مسلمان واقعی کجاست؟ همینطوری که نمیشه. مجاهدت لازم. پس نفس تا نفسه. یک نفس مطمئنه هست. نفس مطمئنه خیر محضه، اصلا به شر آلوده نمیشه. 2 تا ویژگی داره: طاعت و بندگی خدا میکنه و فرمانبری خداوند، و از معصیت خدا اجتناب و دوری میکنه، برحذره. اونقدر رو خودش تمرین میکنه تا این نفس بندگی خدا بکنه. وقتی بنده مطیع خدا شد و از معاصی و نافرمانی خدا اجتناب کرد، این نفس به درجه اطمینان میرسه. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. وقتی به اطمینان رسید، این نفس مطمئن شد، زیر این خطاب خداوند وارد میشه. سبحان الله. خطاب خداوند چیه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایتها النفس المطمئنه. خوب دقت بکنید. یعنی لیاقت پیدا میکنه که خدا این نفس مطمئنه رو مورد خطاب قرار بده. چه خطاب زیبایی. یا ایتها النفس المطمئنه تو سوره الفجر دیگه، درسته؟ ای کسی که دارای نفس مطمئنه شدید، ای بنده‌ای که مجاهدت کردی، با نفست و خویشتن مبارزه کردی، این نفس افسار گسیخته رو لگام کردید، آوردیش تو راه خدا و بندگی خدا و اطاعت خدا و او رو از نافرمانی خدا کنترل کردید. امروز تو لیاقت خطاب منو دارید. یا ایتها النفس المطمئنه. بعدش چیه؟ میگه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه. بر بگرد به سوی پروردگار در حالی که تو از الله خوشنودی و الله هم از تو خوشنوده. سبحان الله. راضیه مرضیه. وقتی این نفس مطمئن میشه، 2 تا حالت پیدا میشه. یکی خوشنودی تو از خداوند، تو از الله راضی هستید. 2 خوشنودی الله هست تو که این برگ برنده است. یا ایتها النفس المطمئنه. این خطاب تلطیفه، این خطاب محبته، خیلی بوی نزدیکی ازش میاد، بوی قرب ازش میاد. خیلی این خطاب ظریف و دوست داشتنیه. یا ایتها النفس المطمئنه.
ارجعی الی ربک، سبحان الله، به سوی ربت بر بگرد. مثل اینکه رب مال خودته. به سوی پروردگار خودت بر بگرد. راضیة مرضیه. هم تو از الله خوشنودید، هم از الله از تو خوشنود و راضی است. بعد دیگه چی میگه؟ میگه فادخلی فی عبادی، بیا برو وارد بندگان من بشو. فادخلی فی عبادی، برو تو جمع بندگان من، اونهایی که من اونها رو به عنوان بندگان خودم پذیرفتم. سبحان الله. عزیزان، بالاترین لقبی و وصفی که الله رب العزت و الجلال و جل جلاله به یک بندی میده در دنیا، وصف عبد بودنه. این بالاترین مداله و بالاترین وسامه و بالاترین وصفی که خداوند به یک بنده وقتی ازش راضی میشه، میگه ای عبد من. جایگاه عبد بودن بزرگترین شرف برای چه؟ برای بندگانه. تو این آیه داری دقت میکنید، خداوند میگه چه؟ فادخلی فی عبادی، داخل بشو. حالا که تو بندگی من کردید، با نفست مجاهدت کردید، نفستو مطیع من کردید، تو به درجه مطمئنه رسیدید، اطمینان، حالا اجازه دارید وارد چه؟ جمع بندگان خالص من بشید. فادخلی فی عبادی. دیگه چی؟ بعد میگه وادخلی جنتی، هر هشدر بهشت من بازه. حالا برو داخل بهشت من شو، حالا برو تو فردوس قرار بگیر، حالا برو اونجا دیدار انبیا بکن، کنار کسانی که منو دوست داشتن و در دنیا بندگی کردن تو هم بندگی کردی، مجاهدت کردن تو هم مجاهدت کردی، اطاعت فرمانبرداری کردن تو هم کردید. حالا برید با هم جمع بشید. بندگانی که اطاعت کردن و صاحب نفس مطمئنه شدن و تو اونها رو ندیدید در گذشته، من همه رو جمع میکنم از زمان حضرت آدم تا امروزی که تو وارد بهشت شدید. اونجاست که انسان بابا آدم رو میبینه، ماما حوا رو میبینه، حضرت نوح رو میبینه. اینا مجاهدین بزرگ بودن. حضرت ابراهیم رو میبینه، بت شکن. حضرت عیسی مسیح رو میبینه. بالاتر از همه پیامبر صلی الله علیه وسلم ملاقات میکنه. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. سبحان الله. این نفس مطمئنه است. حالا کی نیاز داره که نفسش مطمئنه بشه؟ یعنی کمبود شر داریم خودمون؟ کمبود گناه داریم؟ کمبود بدبختی داریم؟ باور کن از سر و کلمون داره میباره بدبختی و شر. جامعه ما رو نابود کرده. فتنه، فساد، دربدری، پریشانی، ناامنی، جنگ، خونریزی، قتل، کشتار. باور بکن نیاز به آرامش داریم. من چند روزی که دارم اخبار میگیرم، واقعا یک حادثه خیلی وحشتناکی در ماه مبارک رمضان، یک بمبگذاری انتحاری در قلب کابل افغانستان در ماه مبارک رمضان، 90 کشته، 470 تا زخمی، زن، بچه، کودک، پیرمرد. هر چی میخوان جمع بکنن جمع نمیشه. یک حادثه خونین توسط یک انسان شروری از خدا بیخبر که یه بمبی به کمرش میبنده. تو اگر میخوای آمریکایی رو بکشید برو مقابله با سربازا بکن. تو مرکز شهری که مسیر تردد بندگان خداست، تو خیابانها زن و کودک و پیرمرد و چقدر قدرت داشته که تا شعاع 30 کیلومتر، بعضی جاها 4 کیلومتر شیشه ها رو در هم ریخته. خسارت مادی که قابل
ولی 90 نفر کشته تو ماه مبارک رمضان، ماه آرامش، ماه امنیت. 400 خورده ای زخمی. جا داره من تسلیت بگم و اظهار همدردی بکنیم با مردم خوب و دوست داشتنی و عزیزانمون، برادرها و خواهرانمون در افغانستان عزیز و دوست داشتنیمون که سالهای سال مورد طمع دشمنان اسلام واقع شدن. قبلا انگلیس، بعدش روسیه وارد شد، الان کل کشورهای دنیا اونجان. حالا از یک دشمن انسان انتظار نداره، ولی از یک خودی انسان انتظار داره. اسلام دین صلح و صفا و آرامش و اخوت و برادری و دوستی و محبت و گذشت و خیرخواهی و مهربانی و صفا و صمیمیت و مهرورزی و نگاهمون باید به هم دیگه نگاه خوبی باشه. نگاهمون به هم دیگه نگاه خونینی نباشه. خداوند این نگاه حتی به بندگان کافرش نداره. با وجودی که اعلام جنگ با خدا کردن روزی بهشون میده. ولی خیلی از مسلمان ها امروز دستشون تو دست دشمنان برادرکشی دارن میکنن. ابزار و آلت دست دشمنان اسلام برای قتل عام برادر و خواهر مسلمانش. این تکفیر و این خشونت و این نگاه بد و نابود کننده نسبت به خواهر و برادر مسلمان، اصلا به انسانها. میگم اسلام دین صلح و صفا و آرامش و امنیت و اخوت و برادری و دوستی و مهرورزی است. جا داره من تسلیت بگم خدمت همه عزیزانمون، کل مردم، همه داغدارن و عزادارن الان، و خداوند بهشون صبر بده. اونایی که به رحمت خدا رفتن در زمره شهدا باشن و با شهدا محشور باشن، و اونایی که زخمی شدن خداوند شفای عاجل بهشون بده. بازماندگانشون خدا بهشون صبر بده. پس عزیزان، نفس مطمئنه نفسی است که به آرامش رسیده در طاعت و بندگی خدا، و زیر این آیه وارد میشه: یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اگر از خدا بهشت طلبیدی، بهشت فردوس بطلب. اونجا همجواری با یه لحظه تصور بکن الان که شما در بهشت همنشین پیامبر باشید صلی الله علیه وسلم. یعنی این طرف پیغمبر نوح، پیغمبر موسی، پیغمبر عیسی، پیغمبر ابراهیم، پیغمبر ادریس، بابا آدم، این طرف رسول الله صلی الله علیه وسلم، ابوبکر، عمر، عثمان، حیدر، بلال، عبدالرحمن ابن عوف، امهات المؤمنین، زنهای بزرگ، مریم بنت عمران، خدیجه ام المؤمنین، امهات المؤمنین. چقدر پیامبر رو دوست دارید الان؟
پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن المرء مع من احب، انسان همیشه با کسی است که دوستش داره. اگه پیامبر رو دوست دارید چه با اون محشور میشید. واقعا الان شما دوستش دارید، اگه اینجا بود دوست نداشته مصافحهش بکنید، بلند بشید تو آغوشش بگیرید. کافی است که رو نفست کار بکنی، نفست مطمئنه بشه. در بهشت نعمت‌هایی هست که بالاتر از بهشته، که وقتی انسان مسلمان در بهشت قرار میگیره، که در بهشت نعمت‌هایی هست که نه چشمی دیده نه گوشی در وصفش شنیده، نه بر دل انسان خطور کرده. سبحان الله، چنین نعمت‌هایی هست. در احادیث وارد شده که وقتی خداوند ناز و نعمت‌های بهشتی رو به بهشتیان معرفی میکنه و میگه این مال شماست، استفاده کنید، همه مات و مبهوت میشن که بارالله این همه پاداش ما که این همه اعمال انجام ندادیم. اون دیگه فضل و کرم خداونده. بعد متجلی میشه بر بندگانش در بهشت، بر این اصحاب نفس مطمئنه، بهشون میگه که ای بندگان بهشتی من، از من راضی هستید؟ میگن بارالله چرا از تو راضی نباشیم؟ شما که ما را به بهشت داخل کردی بر مبنای لطف و کرمت، وگرنه اعمال ما ناچیز بود. شما که از تقصیرات ما گذشتید بر مبنای لطف و کرم و محبتت و مغفرت و رحمت و شفقتت، بر بهشت داخل کردی، ما را از نعمتهای بهشت محظوظ کردی و خوشنصیب کردی، چرا از تو راضی نباشیم؟ دوباره الله رب العزت و الجلال سوال میکنه از بندگان بهشتیش، آیا چیزی دیگر غیر از این بهشت نمیطلبید؟ به ذهنشون نمیرسه، فکر میکنن هرچی ناز و نعمت و خوشی و لذت هست همین بهشته، همین جوهاست، همین میوه هاست، همین زنهای بهشتی است، همین خدمه، همین باغ هاست، جوی آب گوارا، جوی شیر، جوی شراب، جوی عسل. سبحان الله، همش مزه است. انسان نیاز به دستشویی پیدا نمیکنه، نیاز به ادرار پیدا نمیکنه، شکمش منتفخ نمیشه، همه این مزه ها تو زبانشه. انسان بلغم نداره، آب بینی نداره، نیاز به خواب پیدا نمیکنه، مریض نمیشه، فقط سلامتی است تو سن جوانی، همه یک دست، فقط لذت بردن از نعمتهای بهشته. مزه تو دهانت دیگه آب میشه، وارد معده نمیشه که شکمت باد بکنه. اینا اوصاف بهشتیه. هیچ کینه و بغضی تو بهشت نیست بین بهشتیان. الله رب العزت و الجلال به بندگانش میگه چیزی دیگه نمیخوای شما؟ به ذهنشون نمیرسه. اینجاست که الله پرده رو بلند میکنه. سبحان الله. پرده رو از صورتش بلند میکنه. پرده رو از صورت و سیماش بلند میکنه. الله نوره، نور السماوات والارض، یک تکه نوره. میگه حالا چی میگی؟ حالا من شما را مفتخر میکنم، به سعادت کامل میرسونم، اجازه میدم که سیمای منو تماشا بکنید، سیمای نورانی الله، همین اللهی که رو به قبله ایستادیم و بعد میگیم وجهت وجهیه. اونجا الله اجازه میده که تماشای سیمای الله بکنید، به دیدار الله، ملک الملوک، فرمانروای مطلق. چه حال هوایی است؟ چشمی که در دنیا نگاه به حرام کرده کوره، نمیتونه الله رو ببینه اون روز. وقتی که الله پرده رو بلند میکنه، همه بهشتیان مات و مبهوت میشن.
کل لذت‌های بهشت رو همه فراموش میکنن. وجوه یومئذ ناظره، نور الهی منعکس میشه تو صورت بهشتیان. سبحان الله. نور رب العزت والجلال، نور سیمای نورانی رب العزت والجلال منعکس میشه تو صورت بهشتیان. صورت بهشتیان یک پارچه چه روشن میشه. سبحان الله. خداوند در قرآن میفرمایند وجوه یومئذ ناظره، اون روزی که خداوند پرده بلند میکنه در بهشت و بهشتیان به تماشای الله مینشینند، صورتهای بهشتیان ناظره هست، از نظارت سفید میشه، روشن میشه، میدرخشه به خاطر نور الله که تو صورتشان منعکس میشه. وجوه یومئذ ناظره، نتیجه چیه؟ الی ربها ناظره. این آیه رو خوندید شما؟ وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، چون که به ربش داره نظاره میکنه، نگاه میکنه. در جای دیگه خداوند میفرمایند للذین احسنوا الحسنی، برای کسانی که در دنیا نیکی کردن حسنا هست. حسنا در آخرت بهشته. و زیاده، و زیاده بر حسنا دیدار خداونده. برای کسانی که در دنیا نیکی کردن للذین احسنوا الحسنی، بهشت. و زیاده، نعمتی مضاعف و زیاده بر بهشت، جز دیدار خدا چیز دیگر نمیتونه باشه. صحابه سوال کردن یا رسول الله ما میتونیم در قیامت پروردگارمان را ببینیم؟ براشون سوال پیش آمده بود. این ربی که در مقابلش قیام میکنیم، رکوع میکنیم، سجود میکنیم، الله اکبر میگیم، سبحان ربی العظیم میگیم، سبحان ربی الاعلی میگیم، ما میتونیم ملاقاتش بکنیم رو در رو؟ پیامبر جواب داد سترون ربکم کما ترون القمر لیلة البدر لا تضامون فی رؤیته. شما ربتون رو در بهشت میبینید همونطوری که ماه بدر، شب بدر که قرص میشه شب 14، بدونی که ازدحامی کسی رو هل بده. ازدحام نیست. تو برو من میخوام ببینم، تو برو پایین، تو یکم سرت بیار پایین تر تا من راحت تر ببینم. اینطوری نیست. سترون ربکم، در آینده نزدیک شما ربتون رو میبینید. کما ترون القمر لیلة البدر، وقتی ماه قرص بالاست کسی هل میده که تو برو اون طرفتر تا من ماه ببینم؟ ماه وسط آسمانه، همه میبینن. لا تضامون فی رؤیته، هیچ ازدحامی و مشکلی در رؤیت خداوند نیست. این کی حاصل میشه؟ زمانی که نفس ما مطمئنه بشه. کی نفس مطمئن میشه؟ زمانی که چه؟ با نفسمون مجاهدت بکنیم، مبارزه بکنیم. اولین دشمن خودت نفسته که باید باش مبارزه بکنیم. پس چند تا نفس داریم؟ یک نفس. چند تا حالت پیدا میکنه؟ 3 حالت. حالت اول مطمئنه. درباره نفس مطمئنه گفتیم همه مسائلش. با چه مطمئنه میشه؟ بعد نتیجه چی میشه؟ زیر خطاب خدا وارد میشه، بعد داخل بندگان خدا میشه، بعد به بهشت وارد میشه، دیدار پیامبران نصیبش میشه، منتهی میشه به دیدار رب العزت والجلال. و نفس و ما سواها فالهمها فجورها و تقواها قد افلح من زکاها. اینجاست، این بهش میگن تزکیه. مجاهدت یعنی تزکیه. و نفس و ما سواها فالهمها فجورها و تقواها. خداوند وقتی این نفس رو مهیا کرد 2 چیز بهش الهام کرد. چی بهش الهام کرد؟ فالهمها، فجور و تقوا. وقتی خداوند این نفس تو رو شکل داد 2 چیز در نفس تو تزریق کرد، هم فسق و فجور و حب معصیت و هم تقوا و حب بندگی خداوند. و اختیار دست خودت داد. گفت این 2 ماده در تو تزریق کردم، در حال جنگن با هم دیگه، هر کدوم پیروز شد تو رو با هم طرف میکشونه. اینجاست که مبارزه لازمه.
تا حق هست باطل هست، تا باطل هست مبارزه هست. اولین مبارزه بین حق و باطل فسق و فجور و تقوا در درون ما و شما. احساس نکردی بعضی روزا مثل فرشته میشی، حب خیر داره زیاد میشه، خیلی آدم سبک میشه برای عبادت، بعضی روزا تنبل میشه. سبحان الله. این همین مبارزه درونیه. این مبارزه درونیه. خب به همین قدر بسنده میکنیم. برای همتون آرزوی موفقیت دارم. امیدوارم که خداوند این طاعات و عباداتی که توفیق پیدا میکنید از ما و شما قبول بکنه، مهر قبول بزنه، در میزان حسناتتون و حسناتمون قرار بده. ما و شما را مزید توفیق برای مزید بندگی و حسن الخاتمه در همه امور و شؤون زندگی نصیب بفرمایند. از حوصله همتون تشکر میکنم. التماس دعای خیر از همتون دارم. برای همتون آرزوی موفقیت، عزت، سربلندی، خاتمه به خیری دارم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم اجمعین. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. و للحدیث بقیه انشاءالله. چه دنباله این باب مجاهدت اگر فردا حیاتی داشتیم و توفیقی داشتیم. شاید خداوند از یک نفر راضی باشه، اما این که خدا همراهش باشه دو تا قضیه است. معیت خدا و رحم خدا و رضایت خدا دو سه تا قضیه است. شاید طرف نماز خوبی بخونه ولی خدا معیتش نداشته باشه، همراهش نباشه. شاید طرف تلاوت قرآن هر روز بعد از صبح داره میخونه اما معیت خدا تو کل زندگی نداره که خدا همراهش باشه، ازش حمایت بکنه. معیت خدا یک امر جداگانه هست، با فقط تلاوت قرآن خوندن و ثواب جمع کردن و معنیش نفهمیدن نیست. با روزه پنجشنبه و دوشنبه فقط معیت خدا نمیاد. معیت خدا زمانی خدا میاد به نصرت تو، به حمایت تو، به پشتیبانی تو کمکت میکنه، موفقت میکنه که تو قدم برداری برای رشد بندگان خدا. زمانی در نظر خدا بزرگ میشید که نظر بزرگی نسبت به بندگان خدا داشته باشید. اگر نماز بخون، نماز یک مسئله شخصی خودته، تو دید بزرگ و خوب به بندگان خدا ندارید، فقط نماز میخونید که کسب ثواب بکنید. باید نماز بخونید و برای بندگان خدا قدم بردارید. وقتی قدم برداشتید دید خدا نسبت به تو دید بزرگی میشه، حرکت خدا به طرف تو حرکت حمایتی میشه. اگه باور ندارید تا این آیه ها مرور بکنیم. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین. نیکوکاران کسانی که احسانشون متوجه دیگران میشود و جهاد میکنن، جهاد مالی، جهاد تبلیغی، جهاد تعلیمی، جهاد سیاسی، جهاد جنگی، به هر وسیله جهاد میکنن. باید معیت خدا رو همراه خدا خودمون بکنیم. و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. وقتی که انسان خدایی میشه و حرکت میکنه برای نصرت بندگان خدا و دین خدا، هر قدمی که برمیداره، هر تیری که پرت میکنه، خدا پشت اون قضیه است. میگن در جنگ بدر، جوانا میدونن جنگ بدر چیه؟ در جنگ بدر که شرکت کرده، جریان جنگ بدر چه بوده، کی جنگ بدر رخ داده، به چه لقبی و به چه ویژگی و صفتی نامگذاری شده جنگ بدر. جنگ بدر از بزرگان قریش خارج شدن، شاید نزدیک 15-20 تا شتر فقط شراب بار کرده بودند. هرچی طبل و دهل بود و هرچی زنهای رقاصه و کنیزکهای رقاصه بودند همه رو به سینه ریختند و طول راه مشروب میخوردن، شترهایی که شراب بار کردن، که بریم در مدینه، بریم در یثرب پوز محمد رو به خاک بمالیم تا دیگه سر بلند نکنه. و پیامبر صلی الله علیه و سلم با تعدادی از یارانش به قصد قافله تجاری قریش
خارج شد که جبران اموال مصادره های خودش و یارانش بکند. ابو سفیان قافله رو نجات داد، قریش لشکرکشی کرد، پیام فرستاد که بیایید قافلتون رو نجات بدید، اما قافله رو خودش نجات داد و لشکر خارج شد. صنادید و بزرگان قریش همه در این قافله بودن. بریم که دیگه محمد جون نگیره، برای ابد فیصلش بکنیم. با چه امکاناتی به قصد جنگ آمده بودن، اونا به دست خالی به قصد قافله رفته بودن. پیامبر صلی الله علیه و سلم قبل از اینکه دو تا لشکر بریزه یک گوشی نشست، دست رو بلند کرد، اونقدر دستشو لرزوند که ردای رو کتفش افتاد و سپیدی زیر بغلش نمایان شد. گفت خدایا اگر این جمعی که خالص و مخلصم برای تو نصرت نکنی، بعد از این در جزیره العرب و در دنیا پرستش نخواهی شد. خدایا وعدی که به من دادی دستش میتکن اینطوری. امروز اگه جوان دستش اینطوری میتکنه میگن ملا شده، نه؟ کلاسش با این میاد کسی دستش بلند بکنه به سوی خدا. ولی شیشه دستش گرفته عربده میکشه، کلاسه. یقه باز کرده گردنبند طلا سر عروسی داره میرقصه، کلاسه. ولی داروش نمیشه بکنه. ملاست. اگه دو زانو نشست رو به قبله تو مسجد کمی دعا کرد و پیامبر اینطوری دستش میتکنه، التماسش میکنه. اینا بندگان خودتن، قصد تکبر روی زمین ندارن، قصد ظلم، فساد، معصیت، کفر، شرک ندارن. مطیع تا نصرتشون بفرما. وقتی که دو لشکر به هم ریختن، قبلش مبارزه هایی شد و صحابه تعریف میکنه، میگه شمشیر رو میبردیم تا کنار گردن مشرک، قبل از اینکه لبه شمشیرمون به گردنش برسه سرش میافتاد روی زمین. میدونستیم که شمشیر ما هنوز به گردنش نرسیده. خدایا این شمشیر برندی که از شمشیر ما سبقت گرفت و گردن مشرک انداخت روی زمین از کجا آمد؟ ان تنصر الله ینصرکم. جنگ بعد معروف به جنگ فرقان. فیصله کرد خداوند بین حق و باطل و 200,000 ملائکه از بالا آمدن، هر کدوم به صف. ابلیس در جنگ بدر شرکت کرده بود، در شکل شخصی آمده بود، دستش تو دست بزرگان قریش بود، تا اینکه دید جبرائیل داره از آسمان پایین میاد، شمشیراشون اینطوری از غلاف کشیدن بیرون، برای نصرت اهل بدر داره پایین میاد. و ما رمیت اذ رمیت، این آیه در جنگ بدر نازل شده، ولکن الله رمی. صحابه تعریف میکنن اگر نه محاله که 300 نفر در مقابله 900 نفر 1000 نفر با دست خالی و پیروز شدن. ابلیس زد وقتی دید جبرائیل و میکائیل دارن میان پایین، احساس کرد که مرگش حتمیه. ابلیس هم دست زد تو سینه اون بزرگ قریش و دوید، هم تو چشمش بسته بود میدوید. اونم میگفت رب وعدک الذی وعدتنی، خدایا اون وعدی که به من دادید منو نکش، تو به من وعده دادی تا آخر عمر دنیا باشم. در رهگذر بلا نشینی گویی که رضای حق چنین است. انسان در مقابل دشمن شکست نمیخوره، در مقابل نیت شکست میخوره. وقتی نیت انسان پلید باشه قدرت مقاومت او ضعیف میشود، قدرت استقامتش ضعیف میشود. وقتی دید مثبتی نسبت به خدا نداشته باشد که خدا حمایتش میکند، این انتظار چه قوتی دارد؟ هرچی دشمن ضعیف باشه شکست میخورد. مثل یک طبیبی میماند، طبیب که وقتی میره بالا سر بیمارش، اون لحظه‌ای که میخواد رو بیمار کار بکنه فقط اینه که این بیمار لت و پار بکنه پول بگیره، هدفش منبع درآمده. اگر یک پزشک وقتی میره به طرف مریضش تو دلش این باشه خدایا من یک سببم، خدایا شفات، دعا بکنه،
اگر اتباع اینو دعا بکنن قبل از این که برن سر عملشون، برن وضو بگیرن، اتباع مسلمان، زن مسلمان تو تاکسی در زایشگاه تو تاکسی وضع هم کرده، چون گفتن 700,000 تومان 1,000,000 تومان پول عمل سزارین به حساب بریزید بعد بیاد بخوابه، وگرنه همینجا زایمان بکنه. معذرت میخوام. مگر این پزشکا سوگند نخوردن؟ قسمشون رو مصادره کردن، نیتشون رو آلوده کردن. پزشک شده جلاد، قاتل. اگر این دعا رو بخونه با وضو، به خدایا این انگشتان من نیست که شفا بخشه. بعضی دیگه انگشتشون نشون مردم میدن این درمان. یه الکبری بود چند سال پیش آمد طرف بندر لنگه و کیشو 150-200 میلیون پول جمع کرد، دیگه رفت تو استادیوم لنگه ایستاد، دید که خیلی مشتری زیاد داره، از حد این روستا همه ماشین در بست، هم خود مریض باید ویزیت میکرد، هم همراهش هم باید یه ویزیت میگرفت. با 15,000 تومان همراه مریضم، دید که از بس استقبال زیاده، مردم هم ساده، دیگه رفت تو استادیوم رو نقطه بلندی ایستاد، به مردم میگفت از زیر دست هم رد بشید، دستشون نشون میداد خلاص شما معلولین و نابینایان و جانباز همه خوب شدید. اگر راست میگه ما این همه جانباز جنگی در مملکت داشتیم، چرا نمیره اونها رو؟ 150 میلیون 200 میلیون پولم جمع کرد، مردم هم ساده. فکر میکرد یکمی مثل که حالم بهتر شده، بعضی موقع چند تا خوب شدن. اللهم رب الناس اذهب الباس اشفه و انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما. دست بذار رو اون محل درد، این دعا رو بخونه با وضو. لا بس طهور انشاءالله، چیزی نیست، پاک کننده است. اگر علما این نیت نسبت به خلق خدا داشته باشن، عالم فکر میکنه اگه بهشتی وجود داره خودشه. مردم همه جهنمی هن، همه گمراه هم، باید سخنرانی من بشنون تا خوب بشن. چه بسا سخنران محتاج یک دعای خیری این بچه است. این بچه کی آمده که صف اول نشسته؟ یه دعای خیرش بکنه. همه محتاج رحم خدا هستیم، کسی از کسی بهتر نیست. در بازه معیت خدا رو همراه خودمون بکنیم. و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. با نیت خیر، محبت، اخلاص، قصد خیر به بندگان خدا، قدم خیر، تلاش خیر، توکل به خدا، خدا رو همراه خودت بکن، خدا کمکت میکنه. هیچ موقع در راه دعوت نمیمونی توش. اگر الله یارن هیچ غم نین، اگر دشمن هزارن هیچ غم نین. ان تنصر الله ینصرکم ان الله یدافع عن الذین آمنوا. چند شب پیش یا 2-3 هفته پیش گله‌دار بودیم. این جمعیتی که امشب آمده باید 20 تا داماد اینجا بود. من یادم میاد به همین عزیزمون، اسمش کیه؟ داماد امشب یعقوب. حدودا 1-2 ماه پیش گفتم یعقوب کمتر از 5 تا من نمیام درگاهنا. گفت حالا اگر تنها شدم چی؟ ولی من دوست دارم بیاید. رفتیم گله‌دار، 1-2 تا از بچهای درگاهنم همراهمون بودن. 21 داماد، 10 تا صندلی این طرف، 11 تا صندلی این طرف، 5-6 هزار نفر جمعیت، شیعه و سنی، همه بزرگان و مسئولین از 2 طرف همه نشسته بودن. یه بزرگم وسط راهو باز کرده بود، جلو افتاده بود. 21 داماد همه یک دست لباس دنبال هم چه می آمدن، با سلوات اونها رو بدرقه می کردن.
آمدن مثل یک دسته گل روبروی جمعیت نشستن. نمیدونه چقدر فرشته و ملائکه اونجا خودشو به زمین میزد که از این صحنه فیلم برداری بکنه، از این سوژه زیبا و دیدنی فیلم برداری بکنه. یعنی 42 تا طایفه اونجا با هم فکر و همدل و همراه شدن با سلیقه های مختلف. یکی مادر بزرگش میگه من به دلم میاد، عروسی با هم نه. یکی پدر بزرگش میگه نه خوب نیست، عاقبت به خیری نداره. چی نداره؟ ولی با این وجود 42 تا طایفه با پدر بزرگاشون با مادر بزرگاشون تسلیم امر خدا شده بودن، مثل دسته گل نشسته بودن. مردم لذت بردن واقعا. ما خودمونم به وجد آمدیم. قابل تحسین بود. این جمعیت 20 تا 30 تا داماد این روستاهای اطراف، اگر این حلوری ها و درگاهانی ها عروسی های جواناشون مشترک این خور جدایی نباشه، یه خوری هست اینجا وسط، خدا نکنه که این خور جدایی باشه، ما حلوری و شما درگاهانی. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. چه اینو عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هی هموطن سارا جهان همارا. گر در یمنی چوب آمدی پیش منی، ور پیش منی چوبی منی در یمنی. من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من تو هم یا تو منی. این پرده ها رو برداری. 25 تا داماد از هلور، 25 تا داماد از درگاهان کنار ساحل، کل جمعیت بیان برشینن. امشب واقعا چقدر ادب بر این جلسه حاکمه، چقدر ادب و سکوت شما نشانه ادب شماست، نشانه توجه شماست و احترام شما به این جلسه. فکر خواهران نیست در اینجا، کل سنگرهای اطراف مسجد خواهرها سنگر گرفتن. پس میشه کار کرد. یک جمله بگم، خاطراتی هست، هر کسی سفر میره خاطرات هم داره. تو همین گله‌دار یه مجری بود به اسم آقای رنجبر. 2 تا خاطره، یه خاطره ایشون تعریف کردن و یک صحنه واقعی من خودم دیدم نشونم دادن. هر دوتاش گفتنی است و شنیدنی است. آقای رنجبر که مجری برنامه بود گفت شیخ منو میشناسید؟ گفتم یادم نمیاد. گفت 7-8 سال پیش 9 سال پیش آمدی گله‌دار، اولین دامادی که شما شرکت کردید تو عروسی گله‌دار من بودم. گفتم یه چیزی یادم میاد. گفت من همونم. مجریگری برنامه میکرد، تو وسط لابلای برنامه ها یه چند کلمه هم صحبت میکرد، چند تا بیت شعر میخوند، لطیفه میگفت و گفت که یک مقوله از آبا و اجداد و قدمای گله‌دار نقل بکنم براتون. گفت که آبا و اجداد ما میگفتن، خوب دقت بکنید، پدرها و ریش سفیدان تأیید میکنن این حرفو. میگفت آبا و اجداد ما میگفتن در قدیم اگر کسی مشکل سختی داره که صعب العلاجه و نیاز داره که خدا دعاشو مستجاب بکنه، جوانا خوب گوش بدن، شخصیت شما اینه. میگفتن اگر کسی مشکلی داره که صعب العلاجه، هیچ کس نمیتونه حل بکنه، فقط باید خدا حل بکنه و واسطه بین خدا یک دعای مستجابی باشه. کسی که دعاش به درگاه خدا ردخور نداشته باشه و پرده بین او و بین دعاش و بین خدا نباشه. میگه قدما آبا و اجداد ما میگفتن اگر میخواید دعات مستجاب بشه برید پیش تازه دامادا و تازه عروسایی که تو حجله نشستن، در حجلهشون رو بزنید، مشکل داریم برای ما دعا بکنید تا خدا مشکل ما رو حل بکنه. من این جمعه نه جمعه گذشته 10 تا داماد تو گرو بود، از اونجا آمدم روز جمعه نماز جمعه رفتم جزیره هرمز، همین خاطره رو گفتم. یه برادر دو کار مردی 45-50 سال صف جلو نشسته بود،
وقتی گفتم که میگفتن قدمای ما، بزرگان آبا و اجداد ما میگفتن اگر میخواد داد مستجاب بشه برو پیش تازه دامادی که تو حجله است، تازه عروسی که تو حجله نشسته، ازش التماس دعای خیر بکنید. گفتم شما قبول دارید؟ میدونی چه عکس العملی نشون داد؟ اینطوری کرد نه ما قبول نداریم. چقدر ظلم به دامادای جدید ما شده، چقدر دامادامون رو مصادره کردیم از مستجاب و دعایی. امروز یک مسلمان میگه من نه دعای داماد قبول ندارم، چون داماد شب عروسی سکرانه، داماد مسته، داماد نماز نخونده 2 روز از زمانی که حالا بالاخره تدارک برای عروسی، داماد وقت نماز خوندن نداره. عروس خانم هم یه توری تنش کردن نیمه لوخت، 6-7 ساعت تو آرایشگاه 3 وعده نماز نخونده. عروس خانمی که 3 وعده نماز نخونده چطوری مستجاب الدعاست؟ ارکستر هم مسته، سکرانه، پول مشروبش داماد داده، پول تریاکش داماد داده، زمینه چشترانی هم تو عروسی زن و مرد دارن میرقصن. اکثر دامادای امت اسلامی در جهان اسلام امروز اینطوری هست. یه دوستی تعریف میکرد، میگفت تو 4 ماه تابستان و 20 روز تعطیلات نوروز تو یکی از مراکز بخش ها خودشون تعریف میکردن، میگفتن از خلیج و هرمزگان و فارس همه میان برای جشن عروسیشون. میگفت تو این 20 روز و اون 4 ماه 350-400 تا عروسی میشه تو اون شهر. شاید 2 تاش سالم باشه، 3 تاش سالم باشه، مفید نه، فقط سالم، بس ساده بدون هیچ. باقی میگه شب 7 تا 8 تا زن و مرد از آن صبح میگه دست از رقصیدن نمیکشن. زن و مرد با هم دوست دارن برقصن، زنها نیمه لخت و عریان بی حجاب، ارکستر مست، میگه زنها برقصن تا من بخونم. موسیقی و شراب و رقص و زن، این 3 تا اگر با هم دست دادن ریشه ایمانو میسوزونن. این مجلس بده نه، چون اون آفتا نداره. ناموس تو حفظ شده امشب. یعنی طرف گفته با خیال راحت بیا تو عروسی من، نه شرابی هست، نه چشترانی هست، نه کثافت بازی، نه اسراف، نه معصیت خدا. بیا من تضمین میکنم که حرمت تو حفظ بشه. اما بعضی دعوتنامه میفرستن، عروسی زنانه تو سالن امروز افتضاحست. خیلی ها فکر میکنن تو سالن محصوره، افتضاحست. خیلی احتیاط بکنن وقتی زنهاتون رو حتی به سالن میفرستید، به صرف این که عروسی زنانه است. چه دینی بوده تا 50 سال پیش تو گله‌دار و تو همین جزیره. در حدیث قدسی پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که خداوند تعهد داده، گفته بر من واجبه که از 3 نفر حمایت بکنم. این 3 نفر رو بشماریم. از 3 نفر خدا گفته که واجب من ازشون حمایت میکنم، تعهد میدم ازشون حمایت بکنم. 1 مجاهدی که اسلحه دست میگیره برای رضای من و برای نصرت دین من و نشر دین من و قلع و کم کردن کفر و شرک و فساد و ظلم در دنیا حرکت میکنه. این بر من واجبه. دنبال غنیمت نیست، دنبال مال نیست، دنبال پست و مقام و شهرت نیست. برو بجنگ، اگه پیروز شدی تو رو فرماندار میکنی، تو رو فلان فرمانده فلان میکنی. نه، فقط برای نصرت دین خدا. گفته بر من واجبه که نصرتش بکنم. و ما رمیت اذ رمیت ان تنصر الله ینصرکم والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله مع معیته. از خدا بخواهید که این معیت رو برای شما، شاید خدا شما رو رحم بکنه با نیت پاکتون، اما خدمتی به خلق خدا نکردی، فقط برای خودت خوب بودی، سالم بودی. این کمال نیست که فقط برای خودت خوب باشی، برای خانوادت تنها خوب باشید. تو که میتونی برای همه خوب باشید. نفر دوم کیه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند خداوند گفته اگر جوانی که موانع ازدواج سر راهش خیلی سنگینه،
فشار ازدواج و شهوتم اونقدر بهش فشار میاره قابل کنترل نیسته. هر دری میزنه بازم مانع. و خیلی از این موانع داماد شدن جوانا که به خاک و خون کشانده میشوند، مانع اصلیشون پدر و مادر عروس و پدر و مادر داماده. پدر و مادر عروس میگن مهریه به اندازه تعداد سال تولد دخترم، سال 1387 1387 سکه بهار آزادی. کلاس دیگه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هرچی اسباب ازدواج کمتر، آسانتر، میسرتر بگیرید، هرچی مخارج زن و عروس کمتر باشه، مهریش کمتر باشه، اون زن با برکت تره، مملو از برکته. و هرچی مسائل مادی و اسراف و تو عروسی و ولخرجی بالاتر ببرید، آمار برکت رو میاری پایین تو زندگی خودت و نوهات و اولادت. یا باید حرف خدا و رسول خدا گوش بدیم، دنبال برکت ازدواج باشیم. یکی از برکت های ازدواج عفته. امروز تو جشن عروسی که جشن عفت بی عفتیه، چشم‌چرانی و کثافت بازی است. مردم جمع میکنن به جایی که خودش تنها نظر به ناموس خودش داشته باشه، مردم جمع میکنن که اونجا نظر به ناموس مردم داشته باشن. چی بی عفتی از این بالاتر؟ بحث گدایی نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند شما نمیدونید برکت غذا تو کدوم قسمت بشقابه. حتی دانه های آخر هم بگیرید، اگر افتاد رو سفره هم جمع کنید، او چربی ته بشقاب هم بلیسید، چون برکت غذا پخشه. نه اینکه پیامبر گدا و گشنه است چیزی به چشم ندیده. این ارزش به نعمت خداست، احترام به نعمت خدا. آدم یه روزی گیر میفته. اونایی که سفر دریا میرن قایق، تکه نون خشک، اون گوشه نون خشک هم تو دریا نمیندازن چون احتمال داره موتور خراب بشه. بعضی موقع گیر میکنن محتاج همون نون خشک میشن، 2-3 روز میخورن. قدر عافیت کسی داند که به مصیبتی گرفته آید. همه این جمع تلاش بکنن که عزت و احترام و تقوا و شخصیت دامادا رو دوباره بهشون بر بگردیم تا مستجاب و دعا بشن دامادای مجالس عروسی من. خداوند گفته نفر دوم بر من واجبه از جوانی که میترسه در زنا و فحشا بیفته پناه میبره به ازدواج، یعنی پناه آورده به من. گفته من از فضل خودم اونو غنی میکنم اگر فقیر باشه بی منت بندگانم. از در غیب و از فضل خودم. و انکحوا الایام منکم و الصالحین من عبادکم ان یکونوا فقراء یغنیهم الله من فضله. اگر فقیر بودن من از فضل خودم اونها رو غنی میکنم بی منت بندگانم. ولی آقا میخواد عروسیشو سالم برگزار بکنه. مثل این عروسی دوستا و رفقا و قوم و خویشاش و عموش و داییش میاد در گوشش اگه تو پول نداری بخیل، ما خودمون خرج ارکستر میدیم، ارکستر پذیرایی با ما پول میدیم. این ملاها رو دعوت نکن که عروسی میشه ماتم. ولی ثابت کرده تو آخر الزمان که عروسی های اسلامی پرطرفدارترین عروسی ها تو جنوبه. ما نزدیک 1 ماه پشت سر هم، شاید بعضی شبها استراحت بوده وگرنه پشت سر هم از 21 بوده، 10 تا بوده، 4 تا بوده، 2 تا بوده، 3 تا بوده، همجور داره میره. و دوستان ما هم دارن میرن، اونایی که ما خبرم نداریم دارن میرن. از سر مرز افغانستان زنگ زدن، خواهش امنیت تضمین. چند تا داماد دلمون میخواد، شاید به هم مقدور نباشه. اگر باشه انشالله خیرین حمایت بکنن، چند تا باند خوب، دستگاه خوب، یه ویدیو پروژکتور خوب با پرده خوب. این عبدالستار دیگه الان ابتکار خودش امروز گفت من میخوام دستگاهو بیارم. وقتی خبرم شد دستگاه با خودش آورد. دوستان گفتن البته پرده اینجا بوده، پرده پروژکتور، ولی خب ما نمیفهمیدیم.
دیگه نمیدونم پارچه از کجا آورده، بالاخره یه پروژکتوری، یه صفحه پروژکتورم نصب کرد. الان شما چون اینجا صحنه بلند نیست، خیلی عزیزان اونجا نشستن، یکی از علتایی که اینا ایستادن چون صحنه رو نمیدیدن. اگه صحنه یکم بلندتر بود همه میدیدن. چیز خوبیه. میشه میان برنامه اناشید اسلامی تو اندونزی، تو مالزی، تو نمیدونم کشورهای عربی، امروزه که اینترنت هست، کانال هایی هست که همه اناشید اسلامیه، میشه پخش کرد برای تنوع. برنامه های خوب، میان برنامه ها. باید عروسی هامون توش یه ابتکار عملی به خرج بدیم، ولی یکم خواهش میکنم باید دست تو جیبمون بکنیم، دست تو جیب خودمون بکنیم ما. یعنی بعضی موقع عادت کردیم خوب دست تو جیب دیگران میکنیم، میخوایم پول خیر از تو جیب دیگران، خب تو دست تو جیب خودم بکن. باید دامادای امت اسلامی مستجاب الدعا باشن. اگر کسی که خدا گفته من ازش حمایت میکنم مستجاب الدعا نباشه، پس اون دامادی که سکران مسته. یه خاطره تلخم بگم. یک بار من تو عروسی فریب خوردم، تو 4-5 هزار تا مراسم تو این 18 سال 19 سال یک بار من فریب خوردم. البته منو گول نزدن، خودشون فریب خوردن. ما با نیت پاک رفتیم اونجا، گفتن که عروسی اسلامی، خواهش بچه‌ها رو بسیج کردیم، خارج از نوبت رفتیم. ساعت 11 به ما گفتن بس، سخنرانی هم کردیم، گفتم بس خیلی ممنون دیگه، باید داماد ببریم جای دیگه و عروس جای دیگه است و خیلی ممنون. شب دوستان زنگ زدن که شیخ شما فلانجا نبودی؟ گفتم بله. گفت برو چه داره میکوبه. خیلی متاثر شدم براش. بعد گفته خوب مله ها رو کنف کردیم ما. دیدی؟ بعضی موقع تو جزیره من میشنوم که شب پنجشنبه میگن که مولود، چه شب پنجشنبه عود، شب جمعه مولود. میخواد اون شب رو پاک بکنه. یعنی یه شب میخواد که این کار نکنید. اگر همون یه کار بکنید حتی عود بزنید خیلی بهتره که مسخره از. گفتم خدای عاقبتش بخیر بکن، خیلی خطرناکه. خوب مله ها کنف مکردو. خنده نکنید خواهرم. خیلی صحنه تکان دهنده‌ای بود. صبح خبر دادن که شب داماد مست بوده. تو همون مراسم استفراغ، اونقدر استفراغ کرده که خونش آمده، خون از دلش آمده. تا 4-5 روز دیگه داماد تو بیمارستان بود که حالش سر جا نمی آمد، رو فرم نمی آمد. بعد از یه هفته منو تو کوچه دید، یه جایی ملاقات کرد صدفتاً. من هیچی نگفتم، رد شدم، سرش انداخت پایین. خیلی صحنه دلخراشی بود. عاقبت به خیرم نشد. جرأت اعلام جنگ با صراحت با خدا به خودمون ندیم. گناه میخوای بکنی التماس بکن، ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا. 3 نفر گناه میکنن، یکی از روی تکبر، یکی از روی جهل، یکی از روی ضعف اراده. اگر میخوای گناه بکنی از روی اون دوتا باشه. از روی تکبر اعلام جنگ با خدا نکن که نمیتونی توبه بکنی، خطرناکه، عاقبت به خیری نداره. از حوصله همه شما تشکر دارم. از این داماد عزیزمون هم تشکر میکنیم که حقیقتا به همه ما و مردم همشهریهاش احترام قائل شد. واقعا همشهریهاش رو دوست داشت. یک مراسمی برگزار کرد که همه به هم رسیدن. محبت، صفا، صمیمیت. تو عروسیش ایمان جوان‌ها افزایش پیدا کرد. همه الفت و محبت.
مجلس تواضع، مجلس ایمانی و ارزشی و ربانی و خدایی، واقعا باید ازش تشکر بکنید. خیلی ممنون، به ما احترام قائل شدید. تو عروسی، تو آخر زمان، تو عروسید. امیدوارم که این دستاورد رو همیشه برای خودت و همسرت و خانوادت تا آخر عمر حفظ بکنید. یه خاطره دیگه هم از یک روستای دیگه، اینم شنیدنیه. یکی از خواننده های مشهوری که تو منطقه لارستان میگن قوال، حدوداً 150-200 تا جوان همراهش بوده، همیشه از اون طرفداراش جوانی بوده. این نمیدونم تو یکی از عروسی آمده بود، بعد از مدتی تماس گرفتن یکی از دوستان که فلان سازن تصمیم گرفته عروسیش اسلامی بکنه. گفته فقط یه نوبتی برای من بگیرید. ما رفتیم عروسیش. تو حیاط خونه فرش کرده بودن، تو کوچه هم فرش کرده بودن، 2 تا در گاراژ بزرگم باز کرده بودن. کلا خودش آمد پشت میکروفون. کسی که ساز میزنه تو عروسی ها رو به گفته خودش آباد میکرده. 150-200 تا جوان هم همراهش. آمد پشت میکروفون از خدا تشکر کرد و از مردم تشکر کرد و شکر خدا را به جا آورد. کسی که برای عروسی مردم ساز میزنه نصیبش شد. بعد منو معرفی کرد برای سخنرانی. رفتم سخنرانی. آخر جلسه دعا. یک دفعه تو دعا خدایا باران رحمت را بر این جمع بباران. یه دفعه احساس کردیم که دستمون داره مرطوب میشه. فکر کردم حالا چیه؟ کسی نگاه آسمان نمیکرد. هنوز دستا پایین نیامده بود که باران دیگه شروع شد. یک سازن. اون دعای من مستجاب نشد، اون دعای اون بود. و این خاطره من هیچ موقع فراموش نمی کنم. اگر عروسیش مشروب باران میشد، واقعا خاطراته. ما هم برای این عزیزمون و همسر محترم ایشون از خداوند در تمامی شؤونات زندگیش مزید توفیق میطلبیم و امیدواریم که هر سرمایه‌ای که از ازدواج تولید میشود و از رضای خدا تولید میشود و از در پناه دادن خودش در پناه و حفظ خدا تولید میشود، برای این 2 زوج جوان و به برکت این 2 زوج جوان و برنامه خوبشون، برای این جمع عزیز و عظیم و دوست داشتنی که به خاطر خدا جمع شدن، مزید توفیق در تمامی شؤونات زندگی همه ایجاد بشود. سرمایه های ازدواج و ایمان و تقوا در طول زندگی برای همه ملموس و مشاهد بشود و خداوند در این جلسه مبارک طوری معرفت و شناخت و حلاوت ایمان و تقوا و عمل صالح و کار خوب را در دلهای شما و فکر شما به بار بنشاند و در دلهای شما حلاوتش را به شما بچشاند و برکتش را به شما نشان بدهد که در طول زندگی به این مراسم ها افتخار بکنید و این دستاوردها را حفظ بکنید با تشکر از خداوند و در صدد این باشیم که انشاءالله خیرین آستین بالا بزنن، بازاری ها بیان دست و دست علما بگذارن. ما حاضریم سال 50-100 تا داماد بکنیم، هزینه‌ش خودمون پرداخت میکنیم، اسم ما هم نبرید. برای تعلیم و تربیت، برای آبادی و عمرانی، برای کارهای فرهنگی، علما، فرهنگی ها، مدارس دولتیتون برید ناکنید چه مشکلی داره. دولت عیالواره، 20 میلیون دانش آموز داره، چقدر باید هزینه بکنه؟ برای بچه هات خودتونه، برید از مدیرانتون بپرسید چه کم دارید. تو مدارس دینیتون برید، با علماتون ارتباط داشته باشید. مشکل چیه؟
اگه کمک مادی تو، اگه کمک حمایتیه، اگه نیروی انسانی میخوای، اگر تخصصات دانشجویی میخوای، ما همه حاضریم که خدمت بکنیم. دست به دست هم دیگه. یه تبریک دیگه هم، 2 تا تبریک دیگه هم بگم. یه مسابقه علمی برگزار شده بین 23 مدرسه ابتدایی. آزمون علمی. بین 23 مدرسه از همه مدیران خوب این مدارس، نه تنها فقط اینجا، کل روستاهای اطراف حتی، چون 23 تا مدرسه ابتدایی که داخل درگاه نیست، ولی بنیانگذارش جوانای خوب درگاهان بودن، حمایت کردن با هماهنگی‌هایی که داشتن. چقدر افتخاره برای آموزش پرورش که انجمن اولیا و مربیان به کمک آموزش پرورش شتافتن. طرحی که دولت داده جواب داده. وقتی دولت به مردم احترام قائل باشه، مردم هم به دولت احترام قائلن. وقتی دولت رو خدمتگزار ببینن، صادق ببینن، مسئولین صادق ببینن، اونا میان برای بچه هاشون به کمک دولت. مگر خیرین ما مدرسه درست نکردن؟ درمانگاه درست نمیکنن؟ اینا همش برای عمران آبادی این مملکته. هر جا مسجد آبادی باشه، هر جا مدرسه آبادی باشه، با تجهیزات کامل. برید تو مدارس برای بچه‌های خودتون داره تجهیز میکنید. هرچی تجهیزات کامل تر باشه، وسایل آزمایشگاه، کتابخونه، اینا خصوصا کتاب تخصصی تو مقطع دبیرستان، پیش دانشگاهی، برید کتابخونه مدارس رو غنی بکنید. الان نمایشگاه نزدیکه 5 میلیون تومان برای این دبیرستانتون، 6 میلیون تومان کتاب‌های تخصصی که لازم دارن. کتاب گرونه، شاید دانش آموز بخواد تو خونه داشته باشه ولی نمیتونه. و بین 16 مدرسه راهنمایی، علاوه راهنمای دخترانه، حتی این آزمونو من از همه مدیران و همه عزیزان و انجمن‌هایی که و خیرینی که حمایت کردن واقعا بهشون تبریک میگم. این یه مسابقه. از اون طرف یه مسابقات دیگه، تیم استقلال و ستاره درگاهان، یکیش تو لیگ دسته یک استان اول شده، دومیش هم در شهرستان اول شده. اینم خیلی خوبه. ما خودمون هم تیم داریم، باشگاه داریم، باشگاه فرهنگی ورزشی اروند. امسال در استان اول شد، رفت به لیگ دسته 3 کشور رفت و تو جام حذفی هم تو شهر بندرعباس اول شد. هم رفت تو استان و هم تعداد جوان آمدن، هزینه کردن، حمایت کردن، خرج کردن، جواب داد. التماس دعای خیرم از همتون دارم. برای منم دعای خیر بکنید، برای خانواده‌ام، اولادم، و انشالله خدا هدایتشون بکنه و در خدمت شما و فرزندان شما باشن. و دعا بکنید که همه با هم خاتمه به خیر بشیم و خداوند ما و شما رو به عنوان سربازان مخلص جان برکت بدون مرخصی دین و بندگانش انتخاب بکنه و این افتخار است، واقعا تاجی است. اگر خداوند ما و شما رو، خواهر و برادر، فقیر و تاجر، همه رو انتخاب بکنه. بچه‌های عزیزم رضای خدا رو با درس خوندن بالاخره به دست بیارن و موفق بشن. یه خاطره دیگه هم بگم، حالا بخندید بد نیست. یک سفری داشتم عروسی به طرف منطقه بیابان، اون طرف سیریک، اون طرف یه پیرمردی چشمش هم خیلی خوب نمیدید مسکین. این آمد کنار ماشین، دست ما رو گرفت، خیلی ما رو تو بغل گرفت و پرسید گرمی. گفتم پدر منو میشناسید؟ یاد آمد حالا یه خاطره. گفت بله تو رو نمیشناسم. گفتم من کیم؟ گفت شیخ گردل. گفتم شیخ گردل؟ گفت بله تو شما شیخ گردل هستید. گفتم گردل تو فردل، مشکلی نیست، ما تو قبوله. خوب حواسش جمع بود، بالاخره تشخیص داد که من شیخ گردلم. بالاخره اینا واقعا پیرمرد باحالی بود مسکین. او موفق باشید. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، يا محول الحول والأحوال، حول حالنا جميعا وحال إخواننا وأخواتنا من المسلمين والمسلمات إلى أحسن الحال، إلى أحسن الحال.
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النيران وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. موفق و مؤید و سربلند باشید در طول زندگی. خواهری میگوید که طوری شده که مردم نسبت به من بدبین شده، کتکم میزند. هم تذکری بدید، هم برای خودم دعای خیری بکنید. من شوهرم رو دوست دارم، همسرم رو دوست دارم. دعا بکنید تا خدا کمکم بکنه خوشبینی که بین ما بود دوباره تو دل شوهرم خدا قرار بده و لذت و برکت زندگی مشترک نصیب خودم و نصیب مردم و نصیب بچه هام بگردد. ما برای شما دعا میکنیم، تذکرم میدهیم که بهترین خیر و برکت در خوشبینی نسبت به خدا و حسن ظن و تا میتوانیم و راهی دارد و امکان دارد خوشبینی نسبت به خلق خدا، بدبینی سبب نفرت هست. اما نصیحتم این است، کاری که عامل فتنه و بدبینی هست باید اجتناب بکنیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند اتقوا مواضع التهم، از موضع تهمت فاصله بگیر تا بدبینی ایجاد نشود. روزی رسول الله صلی الله علیه و سلم با صفیه همسرش در تاریکی شب در کوچه مدینه ایستاده بود. صحابی آمد نزدیک، اینطوری صورتش آورد نزدیک، نگاه کرد که رسول الله صلی الله علیه و سلم با زنی ایستاده. یک دفعه سرش انداخت پایین، با دو از اون محل دور شد. پیامبر همسرش رو رها کرد، دنبالش دوید، گفت عباد الله عبدالله بیست، عبدالله بیست، ای بنده خدا بیست. چرا میدوید؟ این همسرم صفیه است. گفت یا رسول الله، یا رسول الله، من دلم نسبت به شما خراب می شود. گفت الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم، شیطان در مجرای خون انسان حرکت می کند. خواستم که بگم این همسرم صفیه هست. اتقوا مواضع التهم. بعضی از خواهرای بزرگوار نسبت به مرداشون بدبین میشن، حرکت‌های انجام میدهند که سبب بدبینی میشود، سبب بی‌اعتمادی میشود. بعضی از خواهرای بزرگوار میگن که قبلا شوهرم کل مال و چک و هر چی داشت دستم میداد، الان چند مدتی که فقط همون خرجی محدود خانه دستم میده، اعتمادش سلب شده. علت دارد، شاید امانتدار خوبی نبودیم، شاید خواهرم کوتاهی کرده، مرد به تو خوشبین بوده، به تو اجازه داده، حیف و میل کردید، از اجازه سوء استفاده کردید. الله اعلم. نمیشه یک جانب قضاوت کرد، نمیشه یک طرف قضاوت کرد. مسائل مشترک باید دو نفر روبروی همدیگر بنشینن، پیش مشاور بروند. اما این تذکرات برای عموم است. سبب خیر شدی که این تذکرات داده بشود. علت بی‌اعتمادی چیست؟ خواهری نسبت به شوهرش مشکوک می شود. اگر شوهرش خوابید موبایلش را چک می کند، همه شماره هایش یکی بعد از دیگری چک می کند.
اگر تو دستشویی یا حمام است موبایلش زنگ خورد، بلافاصله به طرف موبایل نگاه میکند که این موبایل کیست، با چه کسی ارتباط دارد. اگر پیراهن و شلوارش در آورد روی جالباسی گذاشت، استراحت کرد، تو جیبش میگردد. نامه‌ای باید سوال کرد. موبایل اسرار مردم توشه. بعضی از دوستان موبایل دستش میدید، مشغولید، دستت تمیز نیست. وقتی میبینی که شماره ها تو چک داره میکنه، تو اجازه گرفتید؟ چقدر اسرار خانوادگی تو این موبایل است؟ کل اسرار زندگی انسان تو این موبایل است. پس زنی که نسبت به شوهرش بی‌اعتماد شده، وقتی شوهر بیرون میره 100 تا جاسوس گذاشته برای شوهرش، زنگ میزنه پشت سرش، پیش شما نیامده؟ تو مغازه نیست؟ کجاست؟ حتما رفته، حتما یک کاسه زیر نیم کاسه است. شوهر خبرش میشود، از کانالی بهش میرسد که زنش دنبالش داره مخبری میکند. این دیگه آرامش از زندگی میرود. زن باید عاقل باشد. زن باید شوهرش را از تو منجلا بیرون بکشد. زنهایی داریم که شوهراشون معتاد شدن. باور بکنی به هر دری زده که شوهرش رو نجات بده. شوهر معتادش که برش بگردونه تو خانه بخواباندش، همین استخوان خشکیدهش به عنوان یک سندی برای بچه هاش باشه. از دوا و دکتر و دارو و مشاور و اما بعضی خواهرها مفت همسرانشون رو از دست میدن. با عشق و علاقه به هم با هم ازدواج کردن، با بدبینی، با حرکت‌های نادرست، با حرفایی که نباید بزنه. یک داستان استادی تعریف میکرد درباره زن کاملی. تو این نامه هم نوشته که همسرم منو کتک میزند. خیلی کار زشتیه. زن کنیز مرد نیست. زن مکمل مرده. زن ایمان مرده. زن تقوای مرده. زن مسکن مرده. زن لباس مرده. زن امنیت و آرامش مرده. زن که نباید کتک زد. دختر مردم که نباید کتک زد. مادر بچه هاته. با کتک که دردی دوا نمی شود. با مشت و لگد و فحش‌های ناموسی به همسری که مادر بچه هاته، انتظار دارید بچه هات را فرشتگونه تربیت کند. نمی شود همچین چیزی که جلو بچه ها مادر رو لگد مال بکنید. دو طرف باید اصلاح بشوند. استادی تعریف میکرد درباره زن عاقل و فهیم و کاردان و قاعده فهم. مثل این خواهرمون هر شب از دست مرد خشنش کتک میخورد. مشت و لگد، کتک که به تنگ آمده بود. تا یکی از شبها، یکی از روزها بحثشون شد و شروع کرد به فحش‌های زشت ناموسی به همسرش و مشت و لگد تا اونجایی که تونست به همسرش کتک زد. همسرش همطور خوابیده بوده، گریه میکرده، آه میکشیده. یک دفعه صدای زنگ در به صدا در میاد. خواهرها و برادرها خوب گوش بدن. صدای زنگ در به صدا در میاد. مرد تو حال نشسته بوده، خودخوری میکرده. هنوز عقده‌اش تخلیه نشده از بس که کتکش زده. حالا خودخوری بعد از کتک زدن. صدای زنگ در به صدا در آمد. وقتی مرد رفت دم در رو باز کرد، دید که پدر خانمشه، مادر خانمشه، برادر خانمشه، باجناقشه، همه آمدن مهمانی. مرده به ظاهر طوری نشون داد که خیلی خوشحاله، ولی از اون طرف ترس و وحشت مرده رو فرا گرفت. حالا چه کار کنم؟ اگر این دخترشان، این خواهرشان که همسر منه، الان اسرار منو برباد بده، بگه به برادر گردن کلفتش، بگه به پدرش، بگه به باجناقش، بگه به اون یکی، بگه به خواهرزادش، اینجا چه کارش میکنن؟ الان خودش تنهاست، انتقام ازش میگیرن و دست دخترشون و خواهرشون رو میگیرن، از خانهش خارج میکنن.
اما اون خواهرمون زندگیشو دوست داشت. نمیشه که هر روز ازدواج کردن که لباس نیست که دکمش باز بکنید نشد میرم. باید زندگی رو ساخت، باید مشکل رو حل کرد. هیچ مشکلی نیست که حلی نداشته باشد، به شرطی که ما خواهان حل مشکلاتمون باشیم. بالاخره زندگیشو دوست داشت. با این همه کتک کاری میفهمید که خانه پدر یک روز 2 روز، زنی که از خانه پدر رفت بیرون رفت خانه مرد، دیگه تو خانه پدر برگشتی ندارد و جاش نمیشود. دیگه احساس حقارت میکند، دیگه احساس میکنه که اونجا اضافیه. خواهرم باید با این دید نگاه به زندگیت بکنید، نه اینکه با کوچکترین مشکل، با کوچکترین نصیحت چادر رو بردارید یلا طلاقم بده. الان ابزار زنها همین شده، با کوچکترین مشکل و سختی تو زندگی یلا طلاقم بده، یلا طلاقم بده. طلاق حل نیست. ببین این خواهرت، ببین این زن مسلمان، این زن قاعده فهم، هر شب کتک کاری، اما میگه همین کتک باز از خانه پدر بهتره که بر بگردم. امید دارم که یه روزی اصلاح بشود. دیگه پدر سوال کرد که فرزندم دخترمون کجاست؟ گفت بابا الان صداش میزنم تو اتاق خوابه، الان صداش میزنم بیاد خدمتتون. چه مفاجعه‌ای، چه سعادتی. منت گذاشتید امروز آمدی خانه رو نورانی کردی. رفت در اتاق به زنش گفت زن خانوادت آمدن، در رأسشون پدر و مادرت، بلند شو بیا بهشون سلام کن. زن بلند شد، سر و صورتشو اشکاشو پاک کرد، ولی دلش پر بود. سعی کرد که خودشو نشون نده. آمد تو حال تا پدرش رو دید دلش به حال خودش سوخت. از یک طرف وسوسه میشد که بگه، از یک طرف میگفت زندگیمه باید تحملش کنم، پایان شب سیاه سفید است، گر صبر کنی ز غوره حلوا سازی، از صبر و ضیا انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. کسی که به خاطر خدا صبر کنه بر سختی زندگیش، خدا راهی رو برای نجاتش و هدایتش مهیا میکند. میگه بلند شدم رفتم دست پدرم رو بوسیدم، همینجا دلش پر میشه. میگه بابا چرا گریه میکنید؟ پدرش میگه بابا از حالا مردش هم ایستاده منتظره که چی میگه این مردم. زنم گفت بابا این از اشک شوق و خوشحالی به دیدار شماست. زیارت غیر منتظره بود، انتظار نداشتم که کل خانوادم امشب تو خونم باشن. وقتی که آقا گفت که بلند شو که بابا و مامان و برادرها و خواهرها همه آمدن، نتونستم خودم رو کنترل بکنم. بابا این عشق خوشحالی است. مرد خیس عرق شد اونجا. اون عشق شوق داره میریزه، این عشق شرمندگی داره میریزه. همه نشستن، پذیرایی شد. بعد از اینکه رفتن، مرده در خلوت خودش به خودش گفت ای بی انصاف، ای مجرم، ای بی رحم، ای نمک نشناس، ای ناسپاس، ای ناشکر. چه فرشته ای تو خونت تو قدرش نمیدونستی؟ چه فرشته رحمتی تو خونته تو قدرش نمیدونستی؟ معذرت خواهی کرد. فرداش رفت بازار، یک هدیه نفیس و ارزشمندی خرید برای همسرش. از این رو به این رو شد. آمد تو خونه. خوب گوش بدن خواهرها و برادرها. این مرد غرورشو خورد کرد، بلند شد پیشانی همسرش زنشو بوسه زد و به گریه افتاد و گفت حلالم کن، قدر تو رو نفهمیدم، ندونستم که خدا چه فرشته نجاتی به من داده. تو اسرار منو حفظ کردید، تو سبب شدید که خانه من حفظ بشه، زندگی من حفظ بشه. چنین زنهای وجود دارن با این همه صبر
و استقامت و تحمل و قاعده فهمی، نه اینکه دنبال موبایل شوهرشه که شمارش ناکنم با دوست دختری نداره، با کی داره تماس میگیره، به تو چی؟ اگر زن واقعا به مردش برسه، اگر احترام متقابل باشه، مرد داره درآمد در میاره که به دست همسرش، همسرم این مال خرج زندگی خودمون بکن، خرج خانوادت هم بکن و تا دلت هم میخواد خیر بکن، تو آزادی. هستن بعضی مردا که چنین اختیاری به زنهاشون دادن یا ندادن، ولی بعضی مردام گفتن این پول حق نداره یک قران دست بزنید مگر با اجازه خودم. این خوبه یا اون خوبه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن هیچ نعمتی بعد از نعمت ایمان معادل نعمت همسر صالحه نیست، زوجه صالحه نیست. برعکسش هم صحیحه، هیچ نعمتی برای زنم معادل نعمت مرد مؤمن و صالح بعد از نعمت ایمان نیست. قدر زندگی همدیگر رو بدانیم. طلاق راه حل نیست، طلاق آخرین راه حله، راه حلی که دیگه هیچ راهی براش وجود ندارد مگر با طلاق. اون یه بحث جداگانه هست. قدر این سرمایه ها را بدانیم. اگر شوهری از همسرش راضی باشد، اون زن بهشتیه. بهترین زن در دیدگاه اسلام زنی که نماز 5 وقتش، روزه رمضانش، عبادتهاش انجام بدهد. اگر شوهرش بهش نگاه کرد خوشحال بشود، اگر شوهرش بهش امر کرد دستور داد اطاعت بکند، اگر شوهرش رفت مسافرت و غائب شد در 2 چیز اونو حفظ کند، در عفتش و در فراشش و در مالش. این کامل ترین زن است. این زن روز قیامت از هر دری از درهای بهشت که میخواهد وارد میشود. مردم باید واقعا فرشته باشد. خداوند میگه الطیبات للطیبین و الطیبون للطیبات. زنهای پاک برای مردای پاک، مردای پاک هم برای زنهای پاک. برای همتون آرزوی موفقیت دارم. توبه کردن یعنی همین، این که به الله بگی استغفر الله، خدایا به درگاه تو توبه کردم. ذکر خدا با خم و راست شدن نیست. ذکر خدا آرامشی که بر دل انسان. 60,000 تومان از دبی بیارم. برید تمرین بکنید. آمپول زدن، سرم بس کردن، اینا ثوابه. توبه به انسان ایمان میده، توبه به انسان خدا میده. با ارزشترین چیزی که توبه به تو میده خدا بهت میده. حیف نیست با یک کلمه میتونی خدا رو داشته باشید. استغفر الله. باور بکنید توبه کردن یعنی همین، این که به الله بگی استغفر الله، خدایا به درگاه تو توبه کردم. الله مال تو میشه. الله وعده داده اگر کسی الله رو در زندگی مد نظر قرار بده، الله همه مخلوقات زمین و آسمانش رو در اختیارش رام میکنه، مسخرش میکنه. ذکر خدا با خم و راست شدن نیست. ذکر خدا آرامشی که بر دل انسان مینشینه. ذکر خدا یعنی طاعت خدا در همه زمینه های زندگی. فذکرونی اذکرکم. در همه زمینه های زندگی ذکر خدا بکنید. خدا یعنی فقیر نوازش کردن، ذکر خدا یعنی یتیم نوازش کردن، ذکر خدا یعنی مشکل مردم حل کردن به خاطر خدا. ذکر خدا به مردم احترام قائل شدن، به مردم سلام کردن، جواب سوال سلام مردم جوابشون درست دادن، دستشون گرفتن، احوال پرسشون کردن. اگر هنر و فنی بلدی کمک مردم بکنید. شما میتونی یه دستگاه فشار خون بخرید 50,000 تومان، 60,000 تومان از دبی بیارم. برید تمرین بکنید. آمپول زدن، سرم بس کردن، اینا ثوابه. باور بکنید ثوابه. در کنار کلاس مکتبخانه و قرآن کمک های اولیه به مردم یاد بدید.
دختر روستایی بتونه سرم وصل بکنه، زنهای روستا محفوظ میشوند. دیگه نیاز به فلان درمانگاهی که یک دکتر و یک نمیدونم پرستار مرد هست اونجا چه نیازشون پیدا نشه. این دستگاه فشار خون، فشار مردم بگیرید، اطمینان پیدا بکنه. کارهایی که از انسان برمیاد، پانسمان. بعضی موقع یه نفر زخمی میشه، در به در تو خونه ها دنبال بتادین و بان میگردن، نیست، دنبال زخم، کسب زخم میگردن. بخر بذار تو خونه، یه وقتی کسی نیاز پیدا میکنه، شبی نصف شبی همین بتادین کارسازه. راه های خدمت کردن خیلی زیاده. این دستمال کلیکس آوردن، اگه دیدی کسی عرق کردن این ثوابه دیگه، همین ثوابه. شما تو حرم مکه نرفتید، خیلی هاتون رفتید. و جالب اینجاست الحمدلله که جوانا دارن ثبت نام میکنن. امروز عزیزی تو ماشین با هم بودیم از کوهی، دیشب با هم بودیم، میگفت که 500 نفر در روستای کوهی برای عمره ثبت نام کردن، همه تو نوبتن. 500 نفر. چقدر آدم خوشحال میشه از این 500 نفر که همه پیر نیستن. من مطمئنم که 400 نفرشون جوانن، 400 نفرشون زیر 40 سالن. از یه روستا 500 نفر ثبت نام عمره بکنه، بره خانه خدا ببینه. تو حرم مکه، تو مسجد الحرام، تو مسجد النبی نشستی، یک بنگالی فقیر ضعیف، لباسش پاره پاره، یک سیاه آفریقایی، پول نداره خیر بکنه، عرب نیست، تاجر نیست، از خلیج آمده، دلار همراهش باشه، ریال و درهم، که 100 درهم به فقرای حرم بده. بارها دیدم که این بنگالی آفریقایی یا یمانی یا پاکستانی مردم نشستن، چون که اگه بلند شد جاش میگیرن، لیوان دستشه، از فلاکس آب زمزم 4 تا آب میکنه، میاره تو صف میچرخه. تشنه نیستی؟ قرآن داره تلاوت میکنه اون مرده، تشنه نیستی؟ بله. اگه بلند بشه قرآنش قد بکنه، میره برو آب بخوره، چه جاش میگیرن، آب بهش میده، تشکر میکنه، ثواب تلاوت میشه، زیرش میشه. بعضی ایستادن که رحل برای مردم بیارن، قرآن نمیخواد تلاوت بکنی، من بیارم، میاره، موقع جمع کردن هم جمع میکنه، میذاره، ثواب دیگه. همه که پول نیست، همه که پول ندارن ثواب جمع کنن. و همه ثوابا اگر خدا به پول مرتبط کرده بود، فقرا بدبخت میشدن. ولی فقرا 500 سال زودتر از تجار به بهشت میرن. بهشت دارالسلام و دارالمساکینه، با یتیم و حمایت از یتیم و بیوه‌زن و ارامل و ایتام و فقرا و مساکین آدم به بهشت میره. با ترحم به اینها آدم به بهشت میره. تا بگی ثواب هست، که اهل ثواب جمع کردن باشه. خداوند میگه من متعهد میشم بندی از بندگان من برای حفظ شرم و حیا و عفت و پاکدامنیش به ازدواج پناه بیاورد. بر خودم واجب میدونم که از فلان بنده من حمایت بکنم، حتی اگر فقیر باشد از فضل خودم اونو غنی بکنم. خداوند به 3 نفر تعهد داده و بر خودش واجب دونسته که از اونها حمایت بکنه، نصرتشون بکنه. یکیش جوانی است که از ترس وقوع در حرام و بی‌عفتی به ازدواج پناه بیاورد که در اون رضامندی و خوشنودی رب العزت و الجلال هست. من تبریک میگم به فرزندان عزیزمون که واقعا برای حفظ ایمنی خودشون و حفظ ارزش‌ها و عفت و پاکدامنیشون و برای ترس از خدا و تقواشون نسبت به خدا رب العزت و الجلال به ازدواج پناه آوردن. باید تبریک بگیم. متاسفانه تو این قسمت امروز جامعه اسلامی به انحراف کشیده شده. تا زمانی که میخوان دختر حرامی از یک خانواده‌ای برای فرزندشون حلال بکنن، شیخ و ملا و آخوند و عالم لازم هست. به تعبیر خدا هم لازم داریم که اونو بتونیم در اختیار خودمون بگیریم.
نام خدا لازم هست، صلوات لازم هست، استغفار لازم هست، بسم الله لازم هست. چون میخواد دختری که براش حرام شرعاً و عرفاً برای خودش حلال بکنه. صرفاً نام خدا رو و اسم خدا رو به همین اندازه لازم داره. وقتی که صیغه عقد خوانده شد به خدا میگه دیگه اینجا تو کاری نیستید، من میخوام جشن بگیرم. فلسفه ازدواج بعد از رضای خدا رسیدن به عفت و پاکدامنی است. وقتی انسان پاک شد رشد میکنه. تو وقتی علفهای هرز کنار یک باغچه درختی بکنید اون درخت رشد میکنه. شر، بدی، معصیت هیچ موقع عامل رشد و توسعه در جامعه نبوده، در انسانی نبوده، در جامعه بشری نبوده. اون طهارت و پاکی است که عامل رشد و توسعه است. چه بسا این ازدواج هایی که اینطوری برگزار میشه ثمرش یک فرزند سالم، صالح، مصلحی که چهره جهان را متحول خواهد کرد و رهبری جهان انسانی و اسلامی رو چه رقم میزنه. این جشن ها و این ازدواج ها و این برنامه ها رو نباید نادیده بگیریم. متاسفانه تو قسمت دوم که بعد از رضای خدا حفظ عفت و پاکدامنی است و این جشن عفت و پاکدامنی است، تو همین جشن عفت همون مسلمان و مسلمان زاده‌ای که نام خدا لازم داشت که دختر دیگری رو برای خودش حلال بکنه، چه برنامه‌های بیبند و باری و چه برنامه‌های منحرف و مبتذلی که همش ضد فلسفه ازدواج و ضد عفت و پاکدامنی است. هم خودشو، هم خانواده خودشو، هم خانواده عروسشو، هم خانواده های دو طرف، هم جامعه رو در یک شب به خاک و خون میکشونه، به ذلت و خواری میکشونه. شراب، بیبندوباری، لباسهای نیمه عریان زنها و حتی مردای سکران، خواننده های و ارکستر سکران، مواد مخدر، اسراف، چشم‌کرانی، بزن و بکوب تا نماز صبح. مؤذن میگه الله اکبر، اونا قطعش نمی کنن. تو که از اول کاری به خدا نداشتید میرفتی دستی یک دختر بیبندوباری میگرفتید میرفتی دنبال کارت. عقد برای چته؟ خواستگاری برای چته؟ با هم به تفاهم رسیدید، تمام شد و رفت. عرف برای چته؟ احترام برای چته؟ تو که اهل این چیزا نیستید. ازدواج فلسفهش حفظ عفت و پاکدامنی است. جشنش هم باید جشن عفت باشه، وگرنه تناقض در دوگانگی است در یک شخص. خیلی از مسلمان ها میگن ما دین اسلام رو قبول نداریم. طرف زرتشتی میشه، طرف مسیحی میشه، طرف بیدین میشه، زندگیشو ازدواجش هم اونطوری میکنه. ولی تو اسم خدا رو میاری، میگه شیخ بیاد، فلانی بیاد، عالم بیاد، صیغه بخونن، عاقد دست داماد رو میگیره، میگه 10 بار صلوات بفرست، استغفار بکن. بعد میای تو شب عروسی جامعه رو به خاک و خون میکشونی. تو خیلی از مناطق استان ما، روستاهای استان ما کشته داده شده تو همین جشن عفت و پاکدامنی که مردم میان اونجا یه ولیمه ساده‌ای پذیرایی میشه، تبریکی میگن، 4 تا اناشید و سرود و صلوات و درود میفرستن، یا پذیرایی خیلی ساده. بعد دعای خیری میکنن برای این دو جوانو میرن. تو عروسی ها ما داریم کشتی میدیم، تلفات میدیم. غیر از این که ناموس و شرم و حیا به یغما برده میشه، طرف سکران آورده، خنجر، مکدبر. تو عروسی رفتن چه نیاز به مکدبر و خنجر و
شمشیر هست که تو با خودت ببرید. تازه ارکستر شروع شده، گفتم سکران یک دفعه همکلاسی گردن همکلاسی زد افتاد روی زمین. ساعت 10 شب دو جوانی که با همدیگه یک عمر از تولد، کودکستان، پیش دبستانی تا دبستان تا راهنمایی تا دبیرستان با هم بودن، در خونهشون روبروی هم باز میشد، با هم دوست بودن. آقا میاد عروسی برگزار میکنه، فکر میکنه چون جشن عروسیش میتونه هر طوری که بخواد شادی بکنه تو جامعه انسانی و اسلامی. تو حق نداری آلودگی صوتی ایجاد بکنید، تو حق نداری با مثلا تو عضوی در اون جامعه هستید، همه حق دارن، مگر اینکه بی‌بندوباری و بی‌شرم و حیایی دیگه تبدیل به عرف بشه و علما هم سکوت بکنن، بزرگان و ریش‌سفیدان هم سکوت بکنن. دیگه فاتحه اون جامعه خونده شده. دنیا با همه اون مظاهر فساد طغیانگرش بازم اگر انسان مؤمن درستکار پیدا شد، اونقدر خداوند ظرفیت سازی برای موفقیت اون میکنه که حدی نداره. قرار نشده یک ضعیف تا آخر عمرش ضعیف بمونه و یک نیرومند نیروش پایدار بماند. این یک چیز حتمی نیست. و تلک الایام نداولها بین الناس. انسانهای فرهیخته، انسانهای دعوتگر، انسانهای خیرخواه، مسئولیت پذیر، دلسوز ناامید نباشند. این قدرت طغیانگری که فساد در جامعه و بی‌بندوباری و لایه‌بالی و بی‌مسئولیتی و انحراف داره خودشو جلوه میده، با یک چشم به هم زدن و الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین، دوام الحال من المحال، به شرطی که ما مسئولیت پذیر باشیم، راضی نباشیم به بی‌عفتی در جامعه. میگه طرف همکلاسیش رفته سکران شده، تو عروسی مشروب کی میخورن، تو مسجد که کسی مشروب نمیخوره. دو نفر دم در ایستادن، مهمانا که میان کشیدنی دوست دارید یا نوشیدنی؟ این طرف کشیدنی، این طرف نوشیدنیه. برو کلتو گرم بکن تا عروسی بچسبه، تا بهت حال بده عروسی، تا لذت ببری. بعضا دامادا هم وسوسه میکنن که مشروب بخوره. دامادی بهش مشروب داده بودن، حالا بردنش تو خانواده عروس، داره استفراغ میکنه با اون کت و شلوارش، زیر درختها پیداش کردن، صبح هم بردنش بیمارستان. این جشن عفته. این دو نفر همدیگر رو تو عروسی ملاقات میکنن، یک دفعه شمشیر میزنه گردن دوستش و همکلاسیشو میندازه رو زمین. عروسی تعطیل. در اوج رقصیدن زن و مرد نیمه عریان، ارکستر هم سکران، همه سکران، از خدام خبری نیست. یه بزرگ هم اونجا حضور نداره. به این بهانه که علما میخوان شادی رو از مردم بگیرن. چقدر زیبا خوندن اون دو عزیزی که بعد آمدن. از دف دارن استفاده میکنن، صداهای جذاب، دوست داشتنی، نواهای، پیامهای مثبت. هم صدا زیباست، هم اجرا زیباست، هم محتوا زیباست، هم پیام داره صحبتاشون. جامعه‌ای که ما داره نابود میشه چون اشکال تو عروسی هاست. در نتیجه ما دچار مشکل داریم میشیم. اون خشت اول سالم نیست، درست نیست. اگر ما میخوایم جامعه پاک و قوی و محکم و مترقی داشته باشیم، پیشرفته،
باید خانواده درست بشه. اعضای خانواده افرادن. الان این کمال عزیزمون داره تشکیل خانواده میده و از همین خانواده ها جامعه شکل میگیره. عروسی تعطیل شد، پلیس اونجا ریخت، نیرو انتظامی دستگیر کرد، رفتن دادگاه، حکم اعدام همکلاسیش آمد. قاتل با مقتول همکلاسی، از تولد با هم بزرگ شدن، کودکستان رفتن، دبستان رفتن، راهنمایی رفتن، در روبروی هم بوده. دوستشو کشت. صبح که به هوش آمد گفتن تو دوست تو برادر تو کشتی. گفت من ولی کشتیدش. حکم اعدام قصاص آمد. حالا به علما نیاز دارن. وقتی حکم قصاص آمد، جناب شیخ از بس که زنگ زدن دیگه من از خونه فراری بودم، گوشی جواب نمیدادم. خواهش میکنم اینو میخوان بکشن، حکم قصاص آمده، تو برو رضایت بگیر. خیلی عجیبه من برم رضایت بگیرم. علما برای همین کارا خوبن. این دستمال پاک کنی، استیغه بکنم برم دنبال کارشون. شیخ دیگه جای شما اینجا نیست، یایی که باید بیاد برقصید، دستمال بازی بکنید. شیخ و ملا جاش تو مسجده، جاش تو عروسی ها نیست. خب رضایت من باید بگیرم، من باید بیام خواهش بکنم. نه یک مورد، نه 100 مورد. ولی من الان 30 سال این عروسی ها میرم، شاید بیش از 4-5 هزار مراسم رفتم. حتی بعضی روزا بودی که دو تا استان، شاید 2 تا مراسم. بعضی جا رسم بعد از عصر تا مغرب داماد یک جا میکنن. تو بعضی مناطق، بعضی استان ها بعد از نماز عصر تا مغرب تمام شد. از یک داماد بوده تا 60 تا داماد. چقدر زیبا بود. تو تابستان، تو تعطیلات نوروز، تو این منطقه لارستان، عزیزان خانواده هایی که تو خلیج هستن، تو اروپا هستن، تو بندرعباس هستن، تو شیراز هستن، همه میان برای جشن عروسی. میبینید تو همین عوض خودمون در سال شاید 200-300 تا عروسی بشه. چقدر زیباست. 100 تا داماد یک شب، یک همایش پیوند بین جامعه، یک همایش الفت، یک جشن شادی که به قصد تعبد برگزار میکنیم. یه شیخ و یک ریش سفیدم جلو بیفته، 100 تا داماد دنبالش تو جایگاه بنشینن. ما تو گله‌دار 50 تا داماد بود، 4000 نفر شرکت کرده بودن چند سال پیش. 1500 نفر جوانای شیعه بودن. سبحان الله. جوانای شیعه، مسئولین، علمای شیعه و سنی. 50 تا داماد. یک بزرگی جلو افتاده بود، 50 تا داماد لباس پوشیده دنبالش با صلوات آمدن. 2 تا 25 نفر دو طرف جایگاه نشستن. فرماندارم بود، امام جمعه تشیع بود، تسنن بود، همه بودن. واقعا اونجا یک جشن مهرورزی بود. از سلام کردن به هم دیگه، ابراز محبت به هم دیگه سیر نمی شدن. باور بکنید جوانای شیعه جلوتر از جوانای سنی ابراز محبت میکردن. چه کارهای بزرگی که میشه تو همین عروسی ها برای پیوند جامعه، برای توسعه جامعه. عفت. یه نکته در این رابطه بگم، ازدواج مصلحتی نیست.
به خاطر پدر، به خاطر مادر، دختر خالت بگیر، دختر عمت بگیر، این سید حتما باید سید بگیره، این شیخ باید حتما شیخ بگیره. این رعیت ما اینا رو نداریم. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. در ازدواج انتخاب بر اساس معیارها باید شکل بگیره، اما باید عروس برای داماد جذابم باشه تا به عفت برسه. باید داماد برای عروس جذابم باشه تا اونو به عفت برسونه. خیلی ازدواج‌های مصلحتی پسر و دخترمون به عفت نمیرسن، به خاطر مادرشه، به خاطر خالشه. اگر با دختر خالت ازدواج نکردی شیرم برات حرام. معذرت میخوام، من و تو که نمیخوام ازدواج بکنیم. وقتی نوبت خودت بودی که بابا هستید، وقتی میخواستی ازدواج بکنید اراده رو از بچه میگرفتید، اما وظیفه پدر و مادر است که فرزندش رو راهنمایی بکنه، در کنارش باشه، راهنمایی بکنه، جهتش بده که خوب انتخاب بکنه. اگر دو تا خوب بودن، همه اوصاف خوبی داشتن، دو تا عروس یا دو تا داماد، یکی در کنار خوبی دل پسرمون دل دخترمون هم میخواست، اون یکی که دلش میخواد بهش بدید. غذایی که اشتها نداره بهش ندید. اما فرزندان ما هم اگر پدر و مادری دلسوزی کردن، بچه هاشون از تو زباله‌دونی پیدا نکردن، دلسوزی کردن، پسرم دخترم درست تو عاشق شدید، تو دلبسته شدید، ولی ما صلاح نمیدونیم به این دلیل و این دلیل حرف پدر مادر گوش دادن، یک چیز دیگه پیدا بکن که دل خودت هم بخواد ولی چه پدر مادرم دوست داشته باشن. دعای برکت خیر پدر و مادر میتونه بزرگترین سرمایه برای فرزندان باشه. وقتی پدر و مادر خوبه و خیرخواهی پدر فرزندشو میخواد. پس بچه هامونو وادار به ازدواجی که به خاطر من و تو با این دختر یا اون دختر یا این پسر بکنن، بعد از 1 سال 2 سال 3 سال سیر میشن، روابطشون سرد میشه. تو همین لارستان خودمون شاید روستایی باشه 2500 نفر بیشتر جمعیتش نیست، در 1 سال 30 تا طلاق میده. شاید 50 سال میگذشت، 40 سال میگذشت، 1 طلاق تو منطقه کسی نمیشنید. ولی الان آمار طلاق با آمار ازدواج در کشور داره برابری میکنه. از هر 4 ازدواج نزدیک به 2 تاش منجر به طلاق میشه زیر 2 سال ازدواج. آمارا خیلی وحشتناکه. ما نزدیک بین 10 تا 12 تا 15 میلیون جوان در ترافیک ازدواج داریم، نمیتونن داماد بشن. در کشور ما که یکی از جوانترین کشورهای دنیاست، بین 10 تا 15 میلیون جوان در ترافیک ازدواجه. قدرت پرداخت مهریه نداره، قدرت پرداخت ارکستر نداره، قدرت پرداخت فلان نداره، قدرت پرداخت هیچی نداره. وقتی که ازدواج مثل آب خوردن شد، اون موقع اگر کسی ازدواج نکرد حق داری شلاقش بزنی. وقتی گربه گرسنه است، گوشتم گذاشته جلوش، اگر خورد تو حق نداری گربه رو شلاق بزنید. جامعه‌ای میتونه جوانو شلاق بزنه اگر خطا بکنه تو مسائل ناموسی که بزرگان قوم، دولتمردان، حکام اسباب ازدواج رو فراهم بکنن. اون دیگه مریض بیماره. 15 میلیون تو ترافیک ازدواج. از بمب‌های اتمی و شیمیایی هم خطرناکتر اگر اینا منفجر بشن. اینا آتش زیر خاکستره. 15 میلیون یک دفعه منفجر بشه. سن ازدواج داره بالا میره، بلوغ داره زودرس میشه، بچه 8 ساله بالغ شده، دختر دوم ابتدایی بالغ شده، ولی نمیتونه ازدواج بکنه بلوغ زودرس مگر بعد از 35 سال. این بلوغ زودرس فضای مجازی
غذاهای شیمیایی، مواد شیمیایی که به میوه و به همه چیز ما، غذای ما داره تزریق میشه، بلوغ زودرس، این شبکه‌های ماهواره‌ای، بی‌پروایی پدر و مادر، بلوغ زودرس تو دخترها و پسرامون داره ایجاد میکنه. بچه 8 ساله معذرت میخوام 9 ساله کلاس دوم ابتدایی سوم ابتدایی بالغ شده. بلوغ زودرس 20 سال فاصله تا ازدواج، 25 سال. چه باید بکشه؟ پدر وقتی سرش رو بالش میذاره خوابش میره، همین سرش نمیذاشته خروپوفش بلند شد. این سن بهش میگن سن کوفتگی و خستگی، عرب بهش میگه سن المراهقه. سن نیست که بچه های ما خسته میشن، کوفته میشن، وقتی سر رو بالش میذارن تازه بیدار میشن. ولی پدر و مادر خوابه. کدومی که از ما ساعت 2 شب بلند شدیم ببینیم دست پسرمون کجاست، پاش کجاست، کجا خوابیده؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند از سن 7 سالگی بچه‌هاتون رو تشویق به نماز بکنید، در سن 10 سالگی بزنیدشون و در سن 10 سالگی خوابگاهشون رو جدا بکنید. فرقوا بینهم فی المضاجع. 2 تا دختر، نه پسر و دختر حق ندارن روی یک تشک زیر یک لحاف، حتی که سنشون 10 سال باشه. نه که پسر و دختر، حتی 2 تا دختر، 2 تا خواهر 10 ساله و 11 ساله، 2 تا برادر 10 ساله و 11 ساله حق ندارن روی دوشک بخوابن، زیر یک لحاف، زیر یک پتو، زیر یک چادر. پدر شب بلند میشه میره دستشویی برمیگرده میخوابه، بلند میشه میره سر یخچال آب میخوره میاد میخوابه. بلند شو برو تو اتاق بچه‌ت نگاه بکن. بعضی بچه‌ها شب راه میرن، تو خواب راه میرن، از تو اون اتاق در آمده رفت کنار خواهرش خوابیده. خب این اگه شب بیدار شد، شهوت و شیطان تعارف با کسی نداره. این دختر شیخه، این دختر ملاست، این دختر حاکمه، این دختر استانداره، این دختر پروفسور فلانیه. بعضی فکر میکنن شهوت فقط مخصوص لاتاست. این حرفا چیه؟ بلند شو کجا خوابیدن؟ مشکل پیدا میشه. چرا چشمانمون رو بستیم، خودمون رو به اون کوچه زدیم؟ چرا متوجه نیستیم که نسل خودمون، آینده خودمون، علما میگن فرزند صالح تولد دوباره یک پدر صالحه. یعنی وقتی تو فرزند صالح، مؤدب، مفید دارید، مصلح دارید، مثل اینکه خودت دوباره تولد شدید. و شاگرد صالح تولد دوباره یک معلم صالحه، یک عالمه و یک استاد صالحه و یک مربی است. اون نسل خودمونه، به نسل آینده رحم بکنیم، کمکشون بکنیم. ازدواج باید مثل آب خوردن باشه. اما زن حلال 1 میلیارد پول میخواد، زنا زن حرام مفتیه، یه چیزم میدن. واقعا مشکل درست شده. من تو جامعه هستم، من با جوانا هستم، درد دلشون به من میگن، با من تعارفی ندارن. خیلی وقتا شکایت پدر و مادرشون میکنن. به این جوانا رحم بکنید. ازدواج برای پوز دادن نیست که تو بخوای با ازدواج پسر و دختر پوز بدید. من چه این مراسم باشکوهی. دختر و پسر ما ماشین نیستن، حیوان نیستن، مال نیستن که قیمت براشون بذارید. اینا قیمت ندارن. اینا فرزندان ما هستن، جگرگوشه های ما هستن. نه مهریه 100,000 تومان، نه 200,000 تومان، نه 500 میلیون. نه بز میخوای بخرید؟ این داماد تو فردا بابای نوه تو میشه. انسان همینجور داره در تکامل اسلامی شکل میگیره. اول کودک بودی، بعد نوجوان، بعد جوان، بعد مرد شدی، ازدواج کردی، بعد پدر شدی و بچه دار شدن. تو داری تکامل انسانی رو طی میکنید. بعد وقتی پدر بزرگ شدید، فرزند تو ازدواج کرد، بچه به دنیا آورد، تو میشی پدر بزرگ. داماد تو حکم پسر تو رو داره. چرا بعضی از پدر عروس‌ها
یا بزرگان پدر و مادر عروس میخواد شب اول عروسی دامادش رو چپاول بکنه، 500 میلیون 1 میلیارد پول بده، تو دامادش رو غارت میکنید. این پدر نوی تو خواهد شد. دین و ایمان و اخلاق دارید، اصالت دارید، سواد دارید. عزیزی میگفت رفتم خواستگاری، فکر میکردم این چند تا سوال اگر از من بکنم خوب جواب میدم. اهل دود هستی؟ نه. میگه جواب آماده کرده بودم که به من بگن. سیگار میکشی؟ نه. شراب میخوری؟ نه. مواد مصرف میکنی؟ نه. نماز میخونی؟ بله. شیطنت؟ دیگه رفتم اونجا گفتم پول داری؟ گفتم نه. نه صحبت از نماز کردن، نه سلامتی کردن، هیچ. پول داری؟ نه. پول نداری مال زن گرفتن نیست، برو مال کارت. بگو سوالایی که جواب شما رو کرده بودم نماز میکنی؟ بله. اصلا نه سوال از نماز، نه از سوالی از شرم و حیا، از فلان، از هیچ، از ارزش ها هیچ نشد. در کشور ما بین 600 تا 700 هزار نفر در سال ازدواج تحقق پیدا میکنه. از ها 4 ازدواج هم 2 تا به بالاش، کمتر از 2 تا بالای 1.5 منجر به طلاق میشه. طلاق هایی که شکل میگیره زیر 2 سال ازدواجه، بعضی 6 ماه. وقتی دوره عقد طولانی میشه، دوره نامزادی طولانی میشه. عقد و ازدواج بچه هاتون رو طولانی نکنید، نامزادی و عقدشون رو طولانی نکنید که دلشون سیر میشه از همدیگه. هرچی حرفای قشنگ خوب زناشوییش به همدیگه میزنن، بعد از ازدواج دیگه سرد میشن. کمک بچه هاتون بکنید تا عقد کردن ازدواج. پس به بچه هاتون احترام بذارید، ولی بچه ها هم به بزرگترها وقتی دیدن که صلاح تو اونه که حرف پدر و مادرشون رو گوش بدن، قبول بکنن که خیر در اونه و رضایت در اونه و برکت در اونه. ما در کشورمون اگر جلو 3 تا اسراف بگیریم، در استان هرمزگان 900 تا مدرسه کلنگی هست. من عضو خیرین مجمع خیرین مدرسه استان هرمزگانم و کشورم. ما انجمنی داریم در سورو، انجمن خیریه خاتم النبیین، تا الان بالای 150 تا مدرسه دولتی فقط درست کرده. اگر 3 تا اسراف در کشور ما جلوش گرفته بشه، اسراف عروسی ها، اسراف عزاداری ها، اسراف سفرهای حج و عمره و زیارت ها، طرف عمره میره 5 میلیون هزینه شه، 100 میلیون بیا سوغاتی و پلو و فلان و جشن میگیره. عروسی میشه با یک شربت و شیرینی هم، اگه ولیمه ندارید میدونیم گوشت گرانه، میشه با یک شربت و شیرینی هم چه سر و تهش به هم آورد. من 4 نفر داماد کردم، هزینه پذیرایی 40,000 تومان تو یک شب پدرجان. چند کارتون کتاب با یه سانتا. مردم آمدن اناشید زیبا شنیدن، 4 نفر تو یک شب با 40,000 تومان چند سال پیش. تصور بکنید 50 تا داماد، 50 تا عروس یک شب. اگه 50 میلیون هم هزینه داشته برای پذیرایی، تقسیم بشه بین 50 نفر، نفر 1 میلیون میفته. ولی چقدر ارزش‌های معنوی داره. اگر ما همین اسراف عروسی، اسراف عزاداری، اسراف حج و عمره و زیارت‌ها یک کمی کنترلش بکنیم. من آمار استان فارس ندارم، استان هرمزگان 900 تا مدرسه کلنگی و کفری که اون سر دانش آموز داره له بشه میاد پایین. باور بکنید تو 1 سال یا 2 سال این 900 تا مدرسه چه درست خواهد شد. اونقدر اسراف، اگر اونقدر ما هرچی اسراف بکنیم رسید خیرمون کم میشه. اگه جلو اسراف بگیریم تهش میمونه که چه نوبت خیر کردن که رسید دیگه چیزی ما نداریم، فعلا بدهکاریم، فعلا وام گرفتیم. اما ثمره بعدی عروسی و ازدواج فرزند،
تداوم نسل انسانی است. کمال اگه میخوای دعا بکنید دعا بکن پسرم، خودت و همسرت دعا بکن، 2 نفریتون سجده شکر بکنید، دعا بکنید. خدایا شاکریم از این که این توفیق رو به ما دادید. از پدر و مادرتون تشکر بکنید، هر دو طرفتون، تو و خانمت که شما را بزرگ کردن، تربیت کردن، به فکر عفت و پاکدامنیتون بودن، براتون جشن میگیرن، در حقتون پدری کردن، مادری کردن. تشکر بکنید. این تشکرها از پدر و مادر، هر کسی که به تو خدمتی کرده، برکت زندگی انسانه، بدرقه راهتونه و زندگیتونه. و از خدا بچه رو بخواهید، بچه‌تون رو تعریف بکنید. خدایا فرزندی میخوام، نگو حتما پسر یا حتما دختر، خدایا فرزندی من بده که سالم و صالح و مصلح باشه، سالم در جسمش. ما در استان هرمزگان 2000 معلول داریم، 2000 بیماری تالاسمی داریم. برید مرکز تالاسمی ها رو ببینید، 2500 تالاسمی در استان هرمزگان. به خاطری که عاشق هم شدن نرفتن آزمایش خون بدن ژنتیک، طول به هم دل بستن. بعد دکتر گفته چه آزمایش نه، یا تو روستا بودن. وقتی این بچه‌های معصوم می‌بینی 25 سالشه، کلاش به این گندگی است، چشمش ورم کرده. 2500 فرزندی که تو چنین ازدواج‌هایی به دنیا میان چون نرفتن آزمایش خون بدن. مسائل ژنتیک خونی رو این بدبختا چه گناهی کردن؟ 25 سال 30 سال بدنشون نحیف، سرشون بزرگ، چشمشون خونی، زیر چشمشون سیاه. خدایا فرزندی بده سالم و تلاش بکنید. 2 سالم در جسمش، صالح در اخلاقش و مصلح برای جامعه. اینطوری دعا بکن. خودت و همسرت با وضو رو به قبله بنشینید. خدایا ثمره این ازدواج خوشنودی خودت، عفت و پاکدامنی، فرزند سالم و صالح و مصلح. بعضی دعا میکنن خدایا به من پسری بده که چشمش، موش، گردنش، پاش، اندامش از اون خوشگلتر تو منطقه نباشه. خب تو که این همه درباره خوشگلیش دعا کردی، یعنی این زبان بهش فشار میاد بگی خدایا در اخلاقش هم صالح باشه. اگه خوشگل باشه صالح نباشه فاسد میشه، جامعه رو فاسد میکنه. خوشگلا زنها رو به فتنه میندازن، فرقی نمیکنه چه مرد خوش تیپ و خوشگل چه اگه تقوا نباشه. اون دعا بکن، صالح در اخلاقش، مصلح در برای جامعه. از حوصله همتون تشکر میکنم از اینکه ما رو دعوت کردی در این عروسی و قابل دونستید. در اصل عروسی مال خودمونه. جالب، اینجا خیلی برام جالب بود وقتی وارد شدم، شیخ عبدالرزاق به من نگفته بود که پسرش با چه خانواده‌ای وصلت کرده. وقتی آمدم همه آقای شاکری ها اینجا بودن. سبحان الله، اینا دوستای قدیمی منن. شاکری ها در اماده‌ده، چه اونایی که قطرن، چه اونایی حاج عبدالکریم شاکری، این بزرگ ما بود. هر وقتی من میرفتم اماده خونه ایشون میرفتم، بچه هاشون با بچه هامون آمدن خونه ما، رفت آمد داریم. اینجا وقتی دیدم یه سوال برام پیش آمد، سوال کردم، گفتم که فتحیه شاکری خانم کماله. خیلی جالبه برام، خیلی از دوستامو اینجا دیدم، خیلی از خاطره ها زنده شد. من از شما و مردم خوب این منطقه، از پیر و جوانشون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برادران و خواهران عزیز و گرامی، دوستان خوبم، همتون را به خاطر الله دوست دارم و خواهم داشت و شما
جزو بهترین سرمایه های زندگی من هست. توفیقاتتون مستدام و همیشه در پناه و حفظ الله باشید. روزی پیامبر صلی الله علیه و سلم وارد مسجد شدند و جمعی از اصحاب را دیدند که در جلسه دوستانه دور هم نشسته بودند. خطاب به آنها فرمودند: چه چیزی شما را دور هم جمع کرده؟ گفتند: جمع شدیم تا درباره نعمت‌هایی که الله متعال توسط اسلام بر ما منت گذاشتن بررسی کنیم. آن حضرت فرمودند: شما را به الله قسم می‌دهم، آیا چیز دیگری بجز این شما را دور هم جمع نکرده است؟ گفتند: به خدا قسم، بجز این چیز دیگری نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود: والله به خاطر این شما را قسم ندادم که متهمتان کنم، لیکن جبرائیل امین نزد من آمد و به من خبر داد که الله متعال به شما بندگانش در برابر فرشتگان مباهات می کنند. سبحان الله. خداوند تبارک و تعالی به بندگانش در مقابل فرشتگان پاک و معصوم مباهات می کنند. به خاطر چی؟ به خاطر نشستی که برای امور دین و بررسی نعمتهای خدا در خانه خدا برگزار کرده بودند. برادران و خواهران عزیز و گرامی، دوستان خوبم، چقدر ما نیاز به این نشست‌های خیرخواهانه و هدفمند و خداپسندانه داریم. نشست‌هایی که فرصت‌های پیش رو را بررسی و برنامه‌ریزی و غنیمت شمرده و با تعاون و همکاری و توکل به خدا حد اکثر استفاده و بهره برداری را از آنها داشته باشیم. یکی از این فرصت‌های بزرگ طلایی و تکرار نشدنی برای ما و شما ماه مبارک رمضان است. این موسم خیری که خداوند تبارک و تعالی در منتهای مهربانی و خیرخواهی به بندگانش عنایت فرمودند. در حقیقت این یک توجه خاص و ویژه است از جانب پروردگار عزیز و دوست داشتنی که این طور بندگانش را با چنین برنامه‌های نورانی و روحانی نوازش و آنها را با رمضان نور باران و رحمت باران می کند. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظیم سلطانک. پروردگارا حمد و ثنایی که شایسته جلال و کبریا و جایگاه عظیم و فرمانروایی تو باشد از آن توست. اللهم لك الحمد على جمیع نعمک. پروردگارا به خاطر همه نعمت‌ها تو را سپاس و حمد و ثنا می‌گوییم. چطوری باید ما این نعمت بزرگ را پاسخگو باشیم؟ قطعاً هرچه نعمت بزرگتر باشد مسئولیت ما را هم بزرگتر و سنگینتر می کند. پناه میبریم به خدا. لا حول ولا قوة الا بالله. پروردگارا همونطوری که نعمت را خودت عطا فرمودی، ظرفیت و شکر آن را هم خودت عطا بفرما. پروردگارا کمکمون کن و به همون توفیق بده تا بنده شکرگزار و قدر شناس و مسئولیت پذیری باشیم و شرمنده این همه محبت ها و الطاف و عنایت ها و توجهات خاص تو نباشیم و نعمت ها را با کفران جواب ندهیم. پناه به خدا. برادران و خواهران عزیز و گرامی، دوستان خوبم، ماه رمضان آمد. رمضان فرصتی است برای تغییر و تبدیل، بله، تبدیل به احسن
و نه تنها برای کسب ثواب و حسنات و انجام عبادت‌هایی که غالباً به عادت نزدیکترن تا به عبادت. اللهم یا مدبر اللیل و النهار و یا محول الحول والاحوال حول حالنا جمیعا الى احسن الحال. ای تبدیل کننده لیل و نهار و ای چرخاننده حول و احوال، حال ما و تمامی بندگانت را به احسن الحال تبدیل بفرما. اللهم بارک لنا فی شعبان و بلغنا رمضان. پروردگارا در شعبان ما برکت قرار بده و ما را به رمضان برسان. خداوند تبارک و تعالی در محکم تنزیل می‌فرمایند ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. به تأکید که خداوند اقدام به تغییر در قومی را نمی کند مگر اینکه خودشان اقدام به این کار کنند. خداوند که از بالای عرشش پایین نمی آید که ما را با دستان خودش از اینجا بلند کند و آنجا بگذارد و اینطوری کمکمان کند، بلکه خداوند قدرت فکر و استعداد و اراده و ابزار و وسایل کار را در اختیار ما گذاشته. پس باید به کار بگیریم تا قوی، پیروز، موفق و رستگار شویم. این همکاری به مسلمانی و غیر مسلمانی ندارد، بلکه به علتها و اسباب مرتبطن و تنها با نشستن توی مسجد و دعا کردن بدون تلاش و حرکت و با نفرین کردن دیگران محقق نمی شود. دعا کردن تنها و بدون اخذ بالاسباب و تلاش و حرکت و مشورت صاحب نظران و متخصصان در حقیقت یک نگاه قاصر و نوعی مفتخوری و راحت طلبی و تنبلی است و نتیجه‌ای را به همراه نخواهد داشت. دین ما دین زنده و پویا و نشاط و شادابی و تلاش و حرکت و تخصص و علم و عمل و بعد توکل و دعاست. خداوند تبارک و تعالی می‌فرمایند والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین. کسانی که به خاطر ما و رضای ما تلاش و مجاهدت کردند، ما آنها را به راه‌هایی که به ما منتهی می شود هدایت می کنیم و به تأکید که الله متعال همراه نیکوکاران و محسنین است. ماه مبارک رمضان ماهی است که فضیلت و بزرگی و برکتش بر هیچ مسلمانی پوشیده نیست. ماهی که می توانیم به لطف پروردگار آن را بهانه‌ای برای یک شروع و آغاز خوب و حقیقی و واقعی در زندگی من قرار دهیم. شروعی محکم و با صلابت همراه با پایداری و استقامت. برادران و خواهران عزیز و گرامی، دوستان خوبم، باید یک بار برای همیشه تصمیم درست و صحیح عمرمان را بگیریم و درنگ و تأخیر هم نکنیم، چون وقت خیلی تنگ و کم است و ملک الموت هم بالمرصاد کمین گرفته. اذا عزمت فتوکل علی الله. اگر تصمیم گرفتی و عزم و اراده کردی پس بر خدا توکل کن. باید اقدام جدی برای تغییر کرد، تغییر خود، خانواده و جامعه. اقدامی برای خلاص شدن از بند جهل و گمراهی و شرک و کفر و غفلت و بی‌مسئولیتی و بی‌بندوباری و فسادی که زندگی ما و فرزندان و دوستان و برادران و خواهران مسلمان ما را تهدید و هدف قرار داده و ما و جامعه را به تباهی و نابودی می‌کشاند. اللهم ان كنت كتبتنا عندك شقيا ومحروما فامح عنا واكتبنا عندك سعيدا ومحظوظا. پروردگارا، اگر تو ما را نزد خودت محروم
و شقاوتمند نوشته اید. پروردگارا آن را پاک و محو بفرما و ما را نزد خودت سعادتمند خوشبخت بنویس، چون ما خواهان سعادت و خوشبختی هستیم و تصمیم خود را گرفتیم و عزم را جزم کردیم و برای سعادت خود و خانواده و جامعه تلاش خواهیم کرد. خدایا کمکمان کن. پروردگارا تو از هر گونه ظلم و بی‌عدالتی پاک و منزهی. سبحانک یا رب. این تو نبودی که ما را شقاوتمند و محروم ساختی، این تو نبودی که ما را شقاوتمند و محروم خواستی، بلکه این خود ما بودیم که دچار غفلت شدیم و از جاده ثواب و راه سعادت و خوشبختی دور شدیم. پروردگارا ما خواهان تغییر هستیم، پس رمضان را سرآغاز تحول و تغییر ما قرار بده. تغییری برای مبارزه و آزاد شدن از بند و اسارت شیاطین انس و جن، تغییری برای پیشرفت، تعالی، ترقی و عزت و سربلندی، تغییری برای رسیدن به رضای تو ای الله ذوالجلال و الاکرام و نیل به بهشتی که پهنای آن به اندازه آسمان ها و زمین است و فیها ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر. و در آن بهشت پهناور چیزهای الله تبارک و تعالی برای بندگانش آماده و مهیا ساخته که هیچ چشمی آن را ندیده و هیچ گوشی آن را نشنیده و نه بر قلب بشری هم خطور کرده. سبحان الله و بحمده، سبحان الله العظیم. پروردگارا ما را از دروازه بهشت که نامش ریان و مخصوص روزداران است به فردوس اعلی داخل بگردان. این ماه عجیبی است، همه به نوعی خوشحالند، همه مشتاق آمدنش هستند و روز شماری میکنند و از همدیگر میپرسند. حتی بچه های کوچکی که به سن تکلیف و بلوغ نرسیده اند میپرسند مامان جون کی رمضان می آید؟ چرا این همه دل مشغولی و شور و اشتیاق و پرسجو؟ چون ماه رمضان مهمانی عزیز و دوست داشتنی است که از جانب پروردگار ما می آید و بسیار مبارک و فرخنده و میمون است. لذا در این ایام پایانی ماه شعبان قلبهای تشنه و عاشق بیقرار می شوند و به تپش می افتند و نوعی احساس خاصی و عجیبی پیدا می کنند، چون رمضان ماه نوید بخش آرامش و رحمت و مغفرت الهی است و همه به آرامش و رحمت و مغفرت الهی نیازمند. ولی افسوس و صد افسوس که قدرش را نمیدانیم. رمضان‌های زیادی را سپری کردیم و تغییر آنچنانی در ایمان، اخلاق، عبادت، تقوا و انگیزه ها و اهدافمان ایجاد نشده است. واقعا این نکته قابل تأمل است. قبل از رمضان همش دعا می کنیم خدایا ما را به رمضان برسان و رمضان را به ما برسان و ما را از آن بی نصیب مگردان و به ما توفیق عنایت فرما تا بتوانیم از فضائل و برکات آن بهره‌مند شویم. اما وقتی فرا می رسد، وقتی که باید آستین و ساعد جد را بالا بزنیم و کمر همت را ببندیم، سست می شویم و در جا می زنیم و همه چیز را فراموش می کنیم و ماه مبارک رمضان برای ما مثل سایر ماه‌های سال عادی و یک نواخت و بیروح می شود. پناه بر خدا. پروردگارا ای فرمان روای دلها، ای کسی که دلهای بندگان بین دو انگشتان اوست و یقلبها کیف شاء، به داد دلهای من برس. دلهای من خشکیده شده، باران رحمتی را از ایمان و انگیزه و امید و حرکت و تلاش و مجاهدت و شور و شوق و رغبت
بر دلهایمان ببار و دلهایمان را زنده کن و به حرکت در بیاور ای مقلب القلوب والابصار، ای چرخاننده دلها و نگاهها، ای الله ذوالجلال والاکرام. اللهم انا نعوذ بک من العجز والکسل والجبن والبخل. پروردگارا به تو پناه میبریم از عجز و ناتوانی و از کسالت و سستی و تنبلی و از جبن و ترسویی و از بخل و کمکاری. اللهم انا نعوذ بک من الشیطان الرجیم. پروردگارا به تو پناه میبریم از شر شیطان رجیم رانده شده از رحمت و درگاه تو که همه این وسوسه ها از جانب اوست و راضی نمی شود نعمت ها به کام بندگان تو باشد و فرجام نیک داشته باشند. پروردگارا ما را به رمضان برسان و رمضان را برای ما حفظ بگردان و استقامت و پایداری را عنایت بفرما و شیطان و شیطان صفتها را از ما و فرزندان و دوستان و تمامی برادران و خواهران ایمانی ما و سرمایه ها و نعمت های ما محروم و ناامید و بی‌نصیب بگردان. بدون شک رمضان ماه عزیز و بزرگی است، پس ماهی به این عظمت و بزرگی حق این را دارد که ما عظمتش را درک و احترامش را نگه داریم. حق این را دارد که او را گرامی بداریم و اکرام کنیم، روزهایش را روزه بگیریم و در حالی که روزه هستیم با جدیت تمام به فعالیت‌های مباح و مجازی که خداوند اجازه داده بپردازیم، اما غافل از عبادت و بندگی خدا با شرکت در نمازهای جماعت و حلقه‌های قرآنی و علمی و همچنین صله ارحام و رسیدگی و خدمت به خلق خدا نباشیم و تلاش کنیم چشم، گوش، زبان، قلب، فکر و سایر اعضا و جوارح خود را از گناهان و منکرات و معاصی و نافرمانی خدا دور بداریم و شبهایش را هم با شرکت در نمازهای جماعت و نمازهای سنت مثل تراویح، وتر، قیام و تلاوت قرآن، ذکر، دعا و مناجات و تفکر و تدبر در آفاق و انفس خودمان را تقویت و اوقاتمان را پربار بسازیم و تا میتوانیم توشه بگیریم و بهترین توشه تقواست خداوند تبارک و تعالی میفرمایند و تزودوا فان خیر الزاد التقوی، و توشه بگیرید پس بهترین توشه تقواست. رمضان حق این را دارد که اخلاق و رفتار و سلوک من را تغییر دهیم. رمضان ماه پربرکتی است، پس شایسته و زیبنده انسان مؤمن است که این فرصت را مغتنم شمرده و زندگی خود و خانواده و جامعه را با برکت سازد و نباید با غفلت و گناه و عصیان و نافرمانی خدا اعتبار و آبروی خود و خانواده و جامعه را تباه و نابود بسازد. ثانیه ها، دقیقه ها، بلکه ساعت ها مثل باد می گذرند و دیگر هرگز بر نخواهند گشت و زمان هم برای ما و به خاطر ما توقف نمی کند. در حقیقت این عمر ماست که سپری می شود و هر روز که می گذرد ما را به اجلمان نزدیکتر و نزدیکتر می کند. شب و روز در ما کار می کنند، پس ما هم باید زرنگ و هوشیار باشیم و در شب و روز کار کنیم و از خداوند مدد بخواهیم. حکیم عرب می گوید الوقت کالسیف ان لم تقطعه قطعک. وقت چون شمشیر است، اگر اون را قطع نکردی تو را قطع خواهد کرد. خداوند خورشید و ماه و شب و روز را در پی هم قرار داده تا اگر بندی بخواهد ذکر و شکر خدا کند برایش میسر باشد. خداوند تبارک و تعالی در سوره فرقان
به این معانی اشاره می کنند و می فرمایند و هو الذی جعل اللیل و النهار خلفة لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا. پس تا زمان هست فرصت هست، اما زمان تنها هم کافی نیست، باید در کنار زمان سلامت و عافیت هم باشد تا زمان کارساز شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیثی می‌فرمایند نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس الصحة و الفراغ. دو نعمت هست که خیلی از مردم از این دو نعمت خسران و زیان می‌بینند، سلامتی و فراغت. در اینجا این سوال مطرح است که از سلامتی و فراغت خود چه استفاده‌ای می‌بریم؟ این دو نعمت لازم و ملزوم همدیگرند. اگر سلامتی نباشد زمان به چه دردی می‌خورد؟ اگر زمان هم نباشد سلامتی چه معنایی دارد؟ پس امروز که هر دو را داریم قدر شناس باشیم قبل از این که هر دو را از دست بدهیم. شاعر عرب میگوید الا لیت الشباب یعود یوما فاخبره بما فعل المشیب. ای کاش یه روزی جوانی برمیگشت تا بهش خبر میدادم که پیری با من چه کرده. پناه به خدا از این که این همه استعداد، نعمت، امکانات، ظرفیت و فرصت را داشته باشیم و شاهد این همه نابسامانی و ناکامی و ناموفقی باشیم. چقدر دردآور است. این چه نوع محرومیتی است؟ این شدیدترین و سختترین و دردآورترین نوع محرومیت است. اگر کسی ندار باشد این محرومیت طبیعی است، هرچند که دشوار است. اما اگر کسی دارا و توانمند باشد و در اوج دارایی و توانمندی محروم و ندار باشد، این چیست؟ آیا این خاتمه به خیری است؟ به خدا قسم نه، این سوء خاتمه هست. العیاذ بالله. عمر ما و شما خیلی کوتاه است. عمر ما و شما خیلی کوتاه است. پس بیایید با غفلت و معصیت آن را کوتاه‌تر نکنیم. هر دقیقه‌ای که می‌گذرد در دفتر اعمال ما ثبت می‌شود و به حضور خداوند متعال می‌رسد. در چه ماهی؟ ماه مبارک رمضان. حال باید از خود بپرسیم دوست داریم این اعمالی که از جانب ما به درگاه خدا در ماه رمضان عرضه می شود چی و با چه نیتی باشند؟ انتخاب با خود ما و شماست برادران و خواهران عزیزم. خداوند تبارک و تعالی در سوره ملک می فرمایند بسم الله الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک و هو علی كل شیء قدیر الذي خلق الموت والحیاة لیبلوکم ایکم احسن عملا و هو العزیز الغفور. خداوند متعال در این آیات بیان می کنند که هدف از خلقت مرگ و زندگی ابتلا و امتحان است که کدام یک از ما و شما نیکوترین و بهترین عمل را انجام می دهیم. پروردگار توفیق بهترین استقبال و بهترین و نیکوترین اعمال را در ماه مبارک رمضان عطا بفرما. پروردگار ما را در ماه مبارک رمضان از جمله بیدار شدگان و هوشیار شدگان و آگاه شدگان و قبول شدگان و مغفرت شدگان و رحم شدگان و نجات یافتگان و سعادتمندان و رستگاران بگردان. پروردگارا رمضان را توشی نه برای یک سال ما بلکه برای یک عمر قرار بده. پروردگارا ما را از رمضان راضی و خوشنود و رمضان را از ما راضی بگردان. پروردگارا توفیقات و برکات شب قدر را نصیب من بفرما. پروردگارا در ریانی که بهشت
پروردگارا در ریانی که در بهشت مخصوص روزداران است و به فردوس اعلی باز می شود بر روی ما بکشای و ما را از این در به جنت الخلد خودت داخل بگردان و دیدار خودت را عنایت بفرما. پروردگار از رمضان را ماه بازگشت بندگانت به سوی خودت و ماه نصر و پیروزی بزرگ امت محمد صلی الله علیه و سلم قرار بده. پروردگار رمضان را سالهای متوالی و زمانهای متعدد به سوی ما بر بگردان. پروردگار ما به خاطر ماه مبارک رمضان از تو تشکر و قدردانی و سپاسگزاری میکنیم و از تو به خاطر همه گناهان و تقصیراتمون عذرخواهی میکنیم. پروردگارا ما از همه عزیزانی که در طول زندگی ما را یاری کردند یا خدماتی چه مادی چه معنوی برای ما اراده دادند، پدر، مادر، معلم، شاگرد، همسر، فرزند، دوست، رفیق، خواهر، برادر، همه و همه تشکر و قدردانی میکنیم و برای همه آنها دعا میکنیم و میگوییم خدایا همه را مورد رحمت و مغفرت قرار بده و حسن الخاتمه نصیبشان بفرما. و جا دارد همینجا در آغاز این ماه عظیم و مبارک از همه عزیزانی که به مدت 2 ماه متوالی بدون وقفه و بدون هیچ چشم داشتی فقط به خاطر خدا و نودوستی در این روزهای سخت تهاجم ویروس کرونا به برادران و خواهران هم نوع خودشان در سراسر جهان خدمات انسان دوستانه و خداپسندانه دادن تشکر و قدردانی میکنم. خصوصا جامعه پزشکی و پرستاری و داوطلبان و مجاهدان عرصه سلامت که ایثارگری و فداکاری و از جان گذشتگی را در عالی ترین سطوحش به نمایش گذاشتند، آن هم در روزهای سختی که همه از ترس و وحشت و احساس خطر و ناامنی، حتی علمای دینی و روحانیونی امثال بنده که این همه روی منبر درباره ایثار و فداکاری و از جانگذشتگی و توکل و نودوستی صحبت می‌کردند، میدان را خالی و صحنه را ترک و در خانه‌ها مخفی و متواری شدند، به جز تعداد اندکی که به طور فعال حضور پررنگ داشتند و در کنار مردم و پزشکان ایستادند، همه با لباسهای سفید، فرشته‌های نجات در قالب انسان‌ها در صحنه بودند و به مردم امید می‌دادند و آنها را مداوا می‌کردند. درود و رحمت بیکران خداوندی بر شما باد ای مردان و زنان سربلند و فداکار. ای پزشکان و ای پرستاران عزیز و دوست داشتنی. و همچنین جا دارد از مردم خوب و دوست داشتنی محلمون سوروی بندر عباس، خصوصا جوانای عزیز، خواهران و برادرانی که وقت، مال، جان و سلامتشان را در کف دست گذاشتند و به کمک مردم شتافتند و هیچ وقت ترس، خستگی و ملالت به آنها در راه خدمت به هم نوعان و هم محله خود راه پیدا نکرد و اخلاص و ایثارگری و از جان گذشتگی را در بهترین نوع ممکن به نمایش گذاشتند. و در کنار این عزیزان خانواده های عزیزی که پشت صحنه در طول این مدت غذاهای گرم، صبحانه، نهار، شام و میان وعده ها را تدارک می دیدن و از تمامی اعضای ستاد مردمی کرونا در محله و هیئت رئیسه باشگاه فرهنگی ورزشی اروند و انجمن خیریه خاتم النبیین بندر عباس سورو و همه عزیزانی که در تهیه و توزیع سبدهای کالای مهربانی و نودوستی و همه برادران و خواهران عزیزی که در تهیه پارچه و دوخت و توزیع ماسک مشارکت داشتند، از همه و همه به خاطر همه محبت‌هاشون و همراهی‌هاشون تشکر و قدردانی می‌کنم. خداوند تبارک و تعالی
خداوند تبارک و تعالی در آغاز این ماه مبارک به همه شما ایثارگران عرصه خدمت استقامت، پایداری، عزت، سربلندی و رستگاری و خاتمه به خیری عنایت بفرماید و با فرارسیدن این ماه عظیم خداوند به همه شما عزیزان عافیت، سلامت، امنیت، آرامش و رحمت و مغفرت عنایت بفرماید و همه را از فضایل و برکات این ماه مبارک بهره‌مند بگرداند و در خاتمه اگر در طول دوران آشنایی و بعضا همزیستی با هم از بنده که من عضو کوچیکی از شما هستم خطایی یا تقصیری یا کوتاهی سرزده که قطعا سرزده و مایه رنجش خاطر مبارک شما برادران و خواهران خوبم شده، جدا از همه شما عذرخواهی میکنم و حلالیت میطلبم و برای همه رمضان و روزهای خوبی و برای همه رمضان و روزهای خوبی سرشار از سلامت و عافیت، ایمان و امنیت، معرفت و هدایت، علم و عمل. اگر تو برادری تو نسبت به خواهر و برادر مسلمان ثابت نکردید، تو به قرآن عمل نکردید، حتی اگر نماز خونده باشید، افتؤمنون به بعض الکتاب و تکفرون به بعض، آیا بعضی از آیات خداوند رو قبول دارید بعضی رو قبول ندارید؟ دیگه ما یهودیم. وقتی قبول داریم باید همه رو قبول داشته باشیم. اگر خدا رو قبول داریم برای کل زندگیمون، نه برای بعضی قسمت ها، همه جا رو قبول داشته باشیم، تو همه برنامه هامونو مدیریت بدیم به خداوند که خدایا توکل ما به شماست، مبدأ و مقصد ما با شماست و برای شماست، سرآغاز هر کاری در زندگی ما با شماست و فرجام هر کاری هم صرفاً برای رضای شماست. پس شکر واقعی این که هر نعمتی رو در جهت خلقت هدف اون نعمت به کار بگیریم. چشم برای چی خلق شده؟ گوش برای چی خلق شده؟ زبان برای چی خلق شده؟ دست برای چی خلق شده؟ پا برای چی خلق شده؟ تا برسیم این پدیده هایی که همشون نعمته، همشون تولیدات فکری انسانه. این هم یک نعمته، ساعت یک نعمته. این برای مردم آزاری نیست، برای نابود کردن خانواده ها نیست. این میکروفون، همه چیز. اگر اینطور بشه که هر نعمتی چه مادی و چه معنوی در جهت اهداف خلقتش به کار گرفته باشه، با نیت‌های خوب و مقاصد و اهداف خوب و انسان دوستانه، نگاه کن چی میشه. سومین برادر و خواهر ما که واجب الاحترام هست، برادر و خواهر هم نوعمون، حتی اگر هم کیشمون هم نباشه. یعنی من و تو نسبت به همه برادرها و خواهرای انسانمون، چه کاتولیکش، چه پروتستش، چه بوداییش، چه یهودش، اونا هم برادرای خواهران ما هستن، هم نوع ما هستن. وظیفه داریم براشون خدمت بکنیم، براشون دعای هدایت بکنیم، براشون عاقبت به خیری و فرجام نیک و دعا بکنیم، خدای عاقبت به خیرشون بکن. چه بسا دانشمندایی در اونها هستن، انسانهای خدومی برای جامعه در اونها هستن. نفرین رو بذاریم کنار. حتی اگر آلوده شدیم، اسلام میگه شخصیت تو ملک تو نیست که هر وقت خواستی اونو نفرین بکنی. در اسلام کسی حق نداره به خودش توهین بکنه، بگه من ملعون شدم.
و در اسلام کسی حق نداره به انسان مشخصی به عینش، چه کافری، چه ظالمی، چه فاسدی، چه مفسدی، بگه این ملعونه. این آقا و این خانم اسم ببره به خاطر چه؟ فسادش، به خاطر ظلمش، به خاطر خودخواهیش، بگه من ملعون، از رحمت خدا بدوره. این اجازه رو خداوند داده که بگیم لعنت الله علی الظالمین، علی الکافرین، علی المفسدین، اما شخصی به عینش نه. یعنی از رحمت خدا به دور باد فلانی، نه شاید فردا تو رفتی جای اون آمد جای تو. خصوصا امروز که شما با اینترنت سر و کار دارید، میرید تو شبکه‌های جهانی و ارتباطات و آسان بودن کسب اطلاعات در همه زمینه‌ها، در هر گوشه از دنیا، با یک دکمه شاید در ظرف چند ثانیه تحول انسان‌ها. چند شب پیش شبکه الجزیره قطر، شبکه خیلی قدری است، مصاحبه‌ای داشت. اون یک برنامه داره، الشریعة و الحیاة، شخصیت‌های بزرگ جهان اسلام و متفکرین رو دعوت میکنه و دعوتگران. دعوتگر به نام اروپا، غرب، یوسف استیس دعوت کرده بود. نمیدونم اسمش شنیدید؟ یوسف استیس. ایشون یک کشیش بودن، یک کشیش متعصب. وقتی داستان اسلامشو با اون مجری خوب شبکه الجزیره که به وحی آمده بود میگو داستان اسلامتو بگو. مشهورترین دعوتگره و روزانه صدها نفر توسطش مسلمان میشن و هدایت میشن. یک کشیش بوده متعصب، خودش و دوستش یک کشیش دیگه. میگو داستان اسلام من از این قراره که یک تاجر موفق مصری در آمریکا بود، یک تاجر مسلمان مصری و موفق در آمریکا بود، خیلی متنفذ بود. میگه ما 2 نفری 2 تا کشیش بودیم با دوستمون که اونم کشیش بود، نقشه کشیدیم که اینو شکار بکنیم و مسیحیش بکنیم، با برنامه، با هدف. ولی میگه نتیجه مقصود شد. ما 2 تا کشیش با برنامه میخواستیم این تاجر، نه یک متفکر دینی، یک تاجر، به جایی که ما در اون تأثیر بگذاریم و کارساز باشیم، میگه آنچنان شخصیتی داشت که ما رو تو مبهوت کرد. نگاهاش، استقرار و آرامشش، انسان ساده اما مهیب با هیبت، چون رابطش با خدا خیلی تقویت کرده بود. از نظر تقوا خود یوسف استیس میگه که من به تقوای این مرد در آخر زمان ندیدم، اونم یک تاجر، نه یک عالم و طلبه، یک تاجر تو غرب که باید به هر طرف کشانده بشه. تجارت جهانی دست یهوده. تو کشورهای اسلامی هم امروزه چه؟ روز جمعه تعطیل نیست، به خاطر که اونجا یک شنبه تعطیله. نهایتا خودشونو وفق دادن اگر روز جمعه تعطیل بکنن چه؟ مدرنیته است دیگه، جهانی شدن یعنی این.
وقتی تو استقلال ندارید، اقتدار ندارید، نه اینکه نداریم، داریم، اما در عین دارایی نداریم. این خیلی بده. خیلی بده که ما در حین دارایی ندار باشیم. چی کم داریم؟ این همین نیرو نشسته. بچه ها وقتی که اسم دانشجوهای بستک خونده شد خیلی تشویق جانانه کردن. همه تون قابلید، هیچ فرقی بین بستک و جاس نیست. ولی اینو بهتون بگم که تا 10 سال ما یک معلم زن در 168 روستا و 90 روستای سیریک نداشتیم. یک معلم زن، اونم یک خانم بنار بود که عوضی بود. نود روستای شهرستان سیریک و 168 روستای شهرستان جاس. ولی سال گذشته فقط 100 نفر استخدام عضوپرورش شدن که اکثرا چه خواهر بودن. جایی که از همه طرف تشویق به علم میشه. یه زمانی اگه اشتباه نکنم آقای سیاری بود میگفت بستک، شهرستان بستک پیشانی فرهنگی استانه. قبوله. اما اونجا خیر آمده از مهد کودک تا دانشگاه درست کرده با تجهیزات کامل. تو مدرسه کفری درس نخوندن. این که کفر هم پلاستیک هم روش کشیده نباشه، سقفش سوراخ باشه، طوفان‌های شن روان ندیدن. ما یک کارگاهی 15 روزه اونجا برگزار شد. 6200 دانش آموز 10 سال پیش در 168 روستا ترک تحصیل کرده. تو شهرستان سیریک هم چه 1600 دانش آموز ترک تحصیل کرده. این کارگاه 15 روزه با همکاری با مشاورش سیریک کجاست؟ 33 تا علت برای ترک تحصیلی چه؟ 33 تا علت که هر کدومش جهنمی تر بود و تکان دهنده تر بود. اگر بگم که امروز 1200 نفر کادر آموزشی و مدیران و کارمندان اداره آموزش پرورش شهرستان جاس، 700 نفرش از بچه‌های بومی اونجان، این قابل تقدیر و تشویق نیست؟ هیچ کس اونجا کسی رو تشویق نمی‌کنه. یونیسیف آمدن از کانال آموزش پرورش فرستادن تو شهرستان جاس یه تحقیقی بکنن روی این دانش آموزا. بعد به این نتیجه رسیدن، تست هوشی دادن، دیدن که با استعدادترین دانش آموزای جهان دانش آموزای خطه جنوب بلوچستان ایرانن، از کنارک و چابهار تا جاس. ولی طوری والدینشون رو تزریق کردن و تفهیم کردن که اگر بچه 2 تا بچه داری، یکی فرستادی مدرسه دولتی، دومی نباید بفرستی. این در رابطه با پسر میگم، چون که اون یکی که دادی مدرسه دولتی از دستت رفت دیگه، ملک تو نیست. این میگه این یکی مال خودمه، نمیفرستمش مدرسه که مال خودم باشه. دختر که اصلا به سن راهنمایی نمیرسیده. ما اینا همه آمار و ارقام داریم. 20 سال من تو منطقه جاس کردم. امسال ما 60 تا فوق لیسانس و دکترا، آماری که به من دادن تعدادشون 60 تا فوق لیسانس و دکترا داریم کلا که الان، و نزدیک به 1000 خورده دانشجو تو رشته‌های مختلف. همچنین شهرستان سیری هیچ انگیزه‌ای برای درس خواندن نیست اونجا. این عزیزانی که آمدن اینجا
یه جایی از همه طرف داره تشویق میشه، خیر داره هزینه میکنه، مدارس لوکس، تجهیزات اوکیه، آزمایشگاه. من یه سفری آمدم در اثناء برگزاری آزمون سراسری تو شهرستان جاس، تو شهرستان بستر کاری داشتم. رفتم در مسجد جامع، روز جمعه بود، مسجد جامع پر بود. آزمون تو مدرسه دینی، مجتمع دینی، تو مسجد جامع بستر. سوال کردم چند نفرن که شرکت کردن؟ گفتن 2000 نفر. 2000 نفر شرکت کردن. وقتی که آقای فرشیدی رئیس عامل پرورش شهرستان سیریک شد، آقای فلاح هم جاس بود. یه شب ما از جاس آمدیم سیریک. آقای فرشیدی گفت شیخ با ما همکاری بکنید. گفتم تو دست بده که امسال 20 تا دانشجو به ما بدید. گفت شیخ دست میدم. فقط 20 تا توی شهرستان 90 روستایی. گفتم اگر تو 20 تا دانشجو دادی هر چی میخوای من انجام میدم. پایان سال تحصیلی 50 نفر اون سال قبولی داد. تو شهر رودر 101 نفر تو یک شهر، تو 90 تا روستا و یک شهرستان 50 نفر. بیست تاشون فوق لیسانس بودن از اون 101 نفر رودر. ولی امروز میبینید پزشکای جاست که اینجا نیستن. شصت تا فوق لیسانس و دکترا الان تو جاست. به نظر شما لازم هست که یک تشویق جانانه شهرستان سیریک و جاست بکنیم که نگیم اونها حالا یک تشویق جانانه همه خودتون. من همینو میخوام که جاسکی را از خودت بدونید، خودتو جاسکی بدونید، اونو بستکی بدونید. بنی آدم اعضای یکدیگرن. این همون 3 تا برادر و خواهره. یوسف استیس. برید تو شبکه ها ببینید. ظاهرا که پدر بزرگواری به نام آقای عبدالرحمن ترکمانی درگذشتن. جهت اطلاع عموم. خب چه باید بگیم به نظر شما وقتی که چنین خبرهایی میدن؟ انا لله و انا الیه. غیر از این دیگه نباید چیزی بگیم. مسئله دوم برای بازماندگان: اعظم الله اجرکم و احسن عزاءکم و غفر لمیتکم. وقتی خبر به ما میدن باید این جمله رو بگیم: انا لله و انا الیه راجعون، قبل از این که حرفی دیگه به زبانمون بیاد. شاید در وفات و در گذشت افرادی که سخت مریض باشن یا سالهای سال بیماری‌های مزمن داشته باشن یا پیر باشن خیلی راحت بگیم انا لله و انا الیه راجعون. بعضی موقع پسوندش هم میگیم الحمدلله، راحت بود، خیلی زرشاکشی. ولی گفتن این جمله وقتی که یک جوانی که خیلی براتون عزیزه یا شخصیتی که خیلی عزیزه یا همسرت که با عشق باش ازدواج کردی تو عمر جوانی یا شوهرش یا اولادش، اگر اولین جمله‌ای که بر زبانش آمد و از دلش نشأت می‌گرفت
و جزء عقیده و باورش بود گفت انا لله و انا الیه راجعون، یعنی مجال نداد که اول بگه آخ چی شد چه خبری. این یعنی شکست. اول باید بگه انا لله و انا الیه راجعون. این جمله تعادل دهنده زندگی من و توست. انسان در زندگی 2 تا بال داره برای پرواز کردن و سبک شدن و عروج گرفتن و اوج گرفتن. 2 تا بال لازمه، یکی بال صبر و یکی بال شکر، که صبر و شکر هر دو یکی هستن. در حقیقت صبرم نوعی از تشکره. باید بگیم انا لله و انا الیه راجعون. این قوت و توانمون رو حفظ میکنه. قوت و توان آدم چیه؟ ایمان آدم. وقتی تو شکایت خدا رو پیش خلق خدا کردی، دیواری کوتاه‌تر نبود، حالا چه خاکی به سرم بریزم، بچه هام بی مادر شدن، بچه هام یتیم شدن، بی پدر شدن، حالا که روزیشون میده، حالا که خرجشون میده. سبحان الله. اگه تو چشکم مادرت بودی که خرجت داد، که به اونجا غذا میرسون، توسط لوله ناف اونجا تو رو تغذیه میداد خداوند. وقتی اون روزیت قطع شد، همون دایه لوله ناف مادر رو گره میزنه، روزی تو سینه مادر قرار میده. نباید حرفای بی ربط بزنیم. بعضی موقع پارچه هایی میبینیم مینویسن مرگ نابهنگام فلانی را. میدونی چه توهین به خداونده؟ مرگ نابهنگام یعنی زودرس. خدا رو متهم میکنیم که تو نمیدونستید این جوان بود، هنوز باید عمری میکرد، باید پیر میشد بعد میمرد. چرا زود فرستادی؟ تشخیص درست نبوده. معنیش اینه دیگه. یقشون رو پاره میکنن، خاک میریزن تو سرشون، حرفای بی رفت میزنن. قرار نشد اگر یه نفر به رحمت خدا رفت، ایمان ما هم همراه اون بره. بهترین جمله که ایمان انسان و تعادل انسان رو حفظ میکنه، قبل از این که حرف دیگر شیطان بهش القا بکنه، انا لله و انا الیه راجعون. کار خدا، شکر خدا، الحمدلله. مشهور است که پدری در مدینه بیتابی میکرد، فرزند عزیزش فوت کرده بود. یک داستان دیگه، یک داستانی هم هست. خداوند ملک الموت رو فرستاد، برو قبض روح جگرگوشه فلان بنده من، اسم برد، برو پیشش قبض روح جگرگوشش بکن، اما عزیز دلبندش. وقتی که ملک الموت رفت، دید که این پدر خیلی این بچه‌شو دوست داره، ولی امر خداست. قبض روحش کرد، برگشت. الله سبحانه و تعالی ازش سوال کرد، ملک الموت، قبض روح فلان بنده منو کردید؟ قبضتم ولد عبدی فلان؟ قبض روح فرزند فلان بنده منو کردید؟ گفت بارالله، خودت منو فرستادی، همین الان گفتی برو. گفت نه، میخوام که از شما بشنوم. گفت بله. گفت قبضتم ثمرة فؤاده، جگرگوششو ازش گرفتید؟ بارالله، امر تو بود. گفت بله ای رب، من دستور رو به جا آوردم. اما جمله سوال سوم خداوند گفت فماذا قال عبدی. این نکته خیلی مهمه. به ملک الموت گفت وقتی که جگرگوشش رو ازش گرفتید، جگرگوشی که بازی میکرد، روح داشت، یک دفعه مثل یک چوب خشکی جلوش افتاد، عکس العمل بنده من چی بود؟ اینجا خیلی مهمه برای خدا. گفت که ای رب، ملک الموت میگه حمدک و استرجع،
گفت فقط همین دوتا جمله گفت همین دیگه، هیچ عکس العملی نشون نداد، گفت هیچ. گفت اون دوتا جمله چه بود؟ گفت حمدک، گفت الحمدلله، حمد خدا، شکر خدا. گفت جمله دوم گفت استرجع یعنی گفت انا لله و انا الیه راجعون. گفت همین دوتا جمله فقط گفت بله، دیگه هیچی، دست با خطا نکرد. در جواب ملک الموت خداوند گفت که برید در قلب بهشت، برید در قلب بهشت، ابنو لعبدی هذا بیتا و سموه بیت الحمد. برید در قلب بهشت برای این بنده صبور و شاکر و شکرگزار من قصری درست کنید، بنا کنید و رو سردرش بنویسید این خانه خانه حمده و سموه بیت الحمد. این خانه حمده، خانه حمد و تشکر بنده شاکر منه. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند هر کسی اولین جملش هنگام مصیبت انا لله و انا الیه راجعون باشد و بعد این دعا را بخواند اللهم اجرنی فی مصیبتی و خلف لی خیرا منها، این دوتا جمله هم بگه خدایا در این مصیبت بزرگ به من پاداش بزرگ بده. پاداش بزرگ در مقابل چیه؟ در مقابل صبر بزرگ. این دوتا جمله هم باید اضافه بکنید. اللهم اجرنی فی مصیبتی، خدایا به من اجر بده توی مصیبتم، من صبر کردم، هیچی نگفتم، نه یقه پاره کردم، نه مومو پریشون کردم، نه جیغ زدم، نه گریه های با صدای بلند، نه خاک تو سرم ریختم. واخلف لی خیرا منها، و خدایا این چیزی که از من گرفتید بهتر جایگزینش کن. من بیچاری که عقیدم ضعیفه نمیدونم که تو خزینه خداوند بهترین ها وجود دارد. فکر میکنم همین پسر من بهترینه، فکر میکنم که همسر من بهترینه، فکر میکنم مادر من بهترینه، خواهر فکر میکنه شوهر خودش بهترینه. من یه مثال میزنم، همه تصدیق میکنید که بهترین ها نزد خداست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هر کسی بگه انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی، به فارسی بگید اشکال نداره، واخلف لی خیرا منها، خدایا من به خاطر تو صبر میکنم، به من اجر بده. خدایا چیزی که از من گرفتی مال خودته، اختیارش داریم، بهتر تو خزینه تو هست، بهتر به من بده. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید هر مسلمانی و مؤمنی که لحظه ورود خبر مصیبتی این سه تا جمله رو بگه خدا در دنیا عوضش چند برابر به او بهتر میده، آخرت که بماند، اونجا که دیگه بیت الحمده، قصر حمده، خانه شکر برات درست میکنن. ام سلمه اسمش شنیدید؟ امهات المؤمنین. یکی از امهات المؤمنین ام سلمه هست، یکی ام المؤمنین عایشه هست، یکی ام المؤمنین خدیجه هست، یکی ام المؤمنین حفصه هست. این سه تا که زیاد شنیدید. یکیشون ام المؤمنین سلمه هست، ام سلمه. این میگه من این حدیث و توصیه از پیامبر شنیده بودم تا این که ابو سلمه شوهرم فوت کرد. میگه من این حدیث رو تجربه کردم. میگه شوهرم ابو سلمه فوت کرد. دو تا جمله اول گفتم، جمله سوم نمیتونستم بگم. چقدر راحت داره صحبت میکنه. میگه جمله اول گفتم انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی، رسیدم به جمله سوم نمیتونم بگم خدایا بهتر از ابو سلمه به من بده. میگه من فکر میکردم که ابو سلمه تنها مرد زندگی منه، از بس که این مرد خوب بود
خوش‌حوصله، با ادب، محترم، پاک، کریم، سخاوتمند، نوازشگر، با محبت، هر صفت خوبی که تو انسان خوب باشه تو این میگه بود. کاری، به فکر زن و بچهش، هر کاری کردم 2 جمله میگفتم تا جمله سوم ایست میزدم. تو ذهنم میآمد یعنی کسی بهتر از ابو سلمه دیگه شوهر برای من و بابا برای پسر من پیدا میشه. ولی یه لحظه فکر کردم که خیر در اون چیزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته. این وسواس شیطانی است. بر خودم پیروز شدم. یک دفعه گفتم، بعد از که این همه کلنجار رفتم با خودم، یک دفعه گفتم که واخلف لی خیرا منها، خدایا بهتر از ابو سلمه به من بده. دیگه راحت شدم. مثل این که یک بار سنگینی رو دلم بود، تا همین که این جمله رو گفتم سبک شدم. میگه بعد از مدتی صدای حلقه دروازه خونه آمد، تق تق تق. در که باز کردم، قاصدیه. قاصد کی هست؟ من قاصدم از طرف رسول خدا صلی الله علیه و سلم، خواستگاری ام سلمه. حالا چی میگی؟ میگه جا خوردم. یه بار دیگه بگو. من قاصدم از طرف رسول خدا صلی الله علیه و سلم، خواستگاری شما، که شما بشی همسر رسول خدا صلی الله علیه و سلم. به نظر شما کدومی که اصلا قابل مقایسه هست؟ ابو سلمه با رسول خدا قابل مقایسه هست؟ آن محمد که احمدش خوانند، نور چشم دو عالمش خوانند. محمد صلی الله علیه و سلم تا جایی رفت، 10 تا ما معراج داریم، 10 تا معراج، 7 طبقه آسمان، 7 تا معراج رفت. سقف آسمان 7م بهش میگن سدرة المنتهی. این معراج 8م بعد از سدرة المنتهی مقام قلم، بعد از مقام قلم عرش خدا. جبرائیل تا آسمان 7م رفت، 3 تا دیگه نرفت. گفت اگر 1 قدم جلوتر بیام، اینجا حد و حدود منه. نور الهی بالهای من رو ذره ذره میکنه. از اینجا دیگه باید خودت تنها برید. جبرائیل 7 تا معراج رفت، پیامبر صلی الله علیه و سلم 10 تا معراج رفت. حالا پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده خواستگاری ام سلمه، همون که با خودش فکر میکرد که بهتر از ابو سلمه است، نمیتونم بگم. و آخر گفت بعد از این که ام سلمه بود، مادر سلمه بود، شد ام المؤمنین. کدومی که بهتره؟ وقتی میگیم ام المؤمنین یعنی هیچ مردی از امت محمد، نه در حیات رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر اون زنش مطلقه بشه، نه بعد از حیاتش، اجازه نداره تو دلش بیاره که من با این ازدواج بکنم. حرامه، همونطوری که مادر انسان بر انسان حرامه. یک زنی که مادر یک بچه بود، حالا شده ام المؤمنین. به نظر شما اگر ابو سلمه خدا زندش بکنه، 1 بار دیگه بیاد به دنیا، جوانتر از شب زفافش بشه، از اون شب عروسیش جوانتر بشه و جمال یوسف هم بهش بدن، به نظر شما حاضره که به رسول الله بگه تو برو، شوهرم جوانتر شده، من الان زن این میشم، تو چند تا زن دیگه هم دارید؟ این افتخار دیگه تحت هیچ شرایطی از دست نمیده. ما باید خودمون رو وفق بدیم با فرهنگ دینیمون. تو شادی باید خدا رو فراموش نکنیم.
علمای عزیزم که قلب محمد صالح پردل رو اشغال کردن و آرامش رو ازش گرفتن و خواب رو ازش گرفتن و شیفته و تشنه و عاشق خودشون کردن، و همچنین بچه های نونهال و کوچکی که در حقیقت اینها کوچک نیستند بلکه کوچکان بزرگند، نونهالانی که سرود برخیز ای مسلمان رو داره سر میزنه. برخیز ای مسلمان برگیر سلاح قرآن. این کوچک نیست، این ریسفیدای سست و تنبلی مثل محمد صالح پردل رو میخواد بیدار بکنه. میگه بلند شو محمد صالح پردل، برخیز، تو که ادعا داری بگیر سلاح قرآن، حرکت کن. به هر دشمنی که با این سلاح بیجنگید، چه دشمن درونی خودت، چه دشمن بیرونی، چه دشمن خودی، چه دشمن اجنبی، نصفش میکنه. سلاح قرآن عجیبه. اینها کوچک نیستن. به همه شما تبریک که قبل از مرگتون راه و از جا تشخیص دادید. ارزش و عزت از دست رفتتون رو دوباره برگردوندید و پیدا کردید. گم شدهتون رو دوباره یافتید، راه رو دوباره شناختید. حالا بعد از این شناخت کج رفتن خیلی بدبختیه. تو نمیفهمیدی اشکال نداشت. حکم یک بچه داشتید، بچه مکلف نیست. تا نشنیده بودید مکلف نبودید. حکم یک معذور داشتید، جاهل بودید. گرچه همیشه جهل عذر نیست، اما وقتی عذره. اما الان دیگه عذر و بهانه از دست تو رفته. دیگه نباید این راه کنار بگذارید. دیگه نباید به غیر از این راه راضی باشید. رضای خدا در این راهه و بندی خدا باید به رضای خدا راضی باشه. عروسی واقعی اینه. عروسی معبر شادیه و خوشحالیه. خوشحالی مؤمن اینه زمانی که معصیت نکنه، نه زمانی که بزنه و برقصه. امروز برای ما ثابت شده که ما میتونیم با چنین مراسمی بهترین شادی و عظیمترین شادی رو بکنیم. شادی که نه در دنیا و نه در آخرت هیچ موقع غم و اندوه به همراه نداره. و برای ما همچنین ثابت شده که آلات لهو و لعب و شراب و قمار و معاصی نمیتونه شادی آفرین باشه، بلکه در اثناء شادی که میآفرینه همونجا سم قاتل و کشنده نهفته است و همونجا خفت میکنه. امیدوارم که همه روزتون روز عید باشه. در روز عید روز شادی و خوشحالیه. تمامی لحظاتون لحظات شادی و خوشحالی و عید باشه، با طاعت و بندگی خدا. و تمامی شبهایتون شب قدر باشه، اگر قدر بدانی مثل امشب. و اگر قدر ندانی، اگر در شب 27 رمضانم باشی که شب قدره، شب زجر میشه. سلمان فارسی رضی الله عنه از جاجی اصفهان بلند شد، به محضر مبارکان حضرت صلی الله علیه و سلم رسید و اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت و سعادت دنیا و آخرتو در آغوش گرفت. و ابو لهب و ابو جهل و ام جمیل و امثال اونها همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم و همپای رسول الله و عمو و زنموی رسول الله صلی الله علیه و سلم در مکه کنار کعبه بدبخت شدن و جهنمی شدن. یکی از ایران رفت و از خاندان رسول الله شد سلمان من آل البیت و خاندان رسول الله بیگانه و اجنبی شد. ما در درگاهان نیستیم، ما در مدینه منوره.
ما در مکه معظمه هستیم. اون چیزی که اونجا پیاده شد و مکه رو مکه کرد و مدینه رو مدینه منوره کرد، همین کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و سلم بود، نه چیزی دیگه. و هر جایی که پیاده بشه اونجا گلستانه. قلنا یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراهیم، آتش نمرود را بهر گلستان آفرید. در دوزخ اگر وصل تو در چنگ آید، مار از حال بهشتیان ننگ آید. ور بی تو به صحرای بهشتم خوانند، صحرای بهشت بر دلم تنگ آید. تنها خاک مکه نبود که ابو جهل و ابو لهب و ابو لهب کرد و ابوبکر و عمر و حیدر بن نورینو به این عظمت رسون. نه خاک مکه نه، اما اون چیزی که بر اون خاک و اون سرزمین نازل شد بوجهل و بوجهل کرد. سید عرب، سید مکه، بولهب، عقبه، عتبه و شیبه و ربیعه، و عمر و عثمان و ابوبکر و حیدر و رضی الله عنهم اجمعین، اونها رو به اوج عظمت رسول. خاک نبود، همین بود که شما اینجا هستی، براش جمع شدید. هر کجا که با دین خدا زندگی بکنید اون سرزمین گلستانی میشه. مناجاتو بشنو، مناجات خواجه انصار. پروردگارا نمرود نفس را در ما خرد و نابود بگردان. مناجات بش بده خواجه عبدالله انصار. پروردگارا نمرود نفس را در ما خرد و نابود بگردان و خلیل عشق را در ما زنده و احیا بگردان، تا چون خلیل ابراهیم پا در آتش بنهیم و آن را گلستان بیابیم. وقتی نمرود در نفس تو خرد شد، فرعونت خرد شد، خلیلت زنده شد، خلیل عشقت زنده شد، آتش گلستان میشه، یثرب مدینه منوره میشه، جهنم تبدیل به بهشت میشه، ذلت تبدیل به عزت، فقر تبدیل به غنا، شقاوت تبدیل به سعادت، جهل به علم، تاریکی به روشنایی. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول. این چه نوریست؟ اون دگر نور است غیر از این نور، اون دگر نور است غیر از اون نور، اون دگر نور است غیر از این نور، غیر از اون نور. اون نوری است که دلهای تاریک با نور معرفت و ایمان و توحید و نور هدایت روشن میکنه. طلع البدر، بدری غیر از بدر آسمانه. الله نور السماوات والارض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في الزجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. نور على نور میخوای؟ تو چرا آمدی؟ اگر آدم عاشق نباشه میتونه بیاد. الان بچه کوچک همه باید خواب باشه، طبیعیه، 10:10 11.
همه باید خواب باشن، باباشون هم باید خواب باشه، مامانشون هم باید خواب باشه. چرا؟ اینها اهل درگاهن؟ نه، 2/3 از بیرون آمدن. چطوری این بچه خواب نمیفته؟ چه چیزی اونها رو جذب اینجا کرده؟ عزیزی که مخالفت میکنی با این برنامه از خدا بترسه. حالا چه عالمی، چه تاجری، چه امام مسجدی، چه هر کاری که هستی، دشمنو خوشحال نکن، از خدا بترس. تو که از این مراتب خدایی انتقاد میکنی، از خدا انتقاد میکنی. تو که نمیگذاری مسلمان ها جون بگیرن، نمیشه که نامت مسلمان گذاشت. آیا مسلمانی باشه که رو به قبله میسته 5 وقت مخالف با برنامه خدا و رسول خدا باشه؟ فردای قیامت چه جواب داری؟ وقتی کفن از تنت میفته و لخت مادرزاد در صحرای محشر از قبر بلند میشی، هیچ پارچی و لباسی بر تن نیست، لخت مادرزاد، زن و مرد مثل نور و ملخ. فردای قیامت خیلی دوره؟ نه نزدیکه. مردی قیامتت برپا شد، جوابو چی داری؟ هر حرفی میخوایی بزنید، هر عملی انجام بدید، هر نگاهی بکنید، هر چیزی بشنوید، هر چیزی تو این شکمت بریزید، هر گامی بردارید، هر لبخندی بزنید، هر اشکی بچکونید، اول جوابش آماده بکن، بعد اقدام بکن. عاقبت سنجی بکن، عاقبت بینی بکن. این کاری که من میخوام بکنم خدا و رسول خدا خوشش میاد. شما را به خدا قسم وقتی یک عروسی غیر اسلامیه چقدر از این گل دسته های ما پرپر میشن. بچه 10-12 سال 15 سال شراب داره میخوره، کی میخواد جواب خدا بده؟ صاحب اون عروسی باید جواب خدا بده. اینجا چند تا مشروب خورده، اصلا چند تا سیگار روشن کردن اینجا، چند تا زن داره میرقصه، چقدر پول داره به هوا میره، چند تا چشکران کثیف اینجا هست. نیست. حالا سوال بکن چند تا بابوزو هست، همه از تو مساجد آمدن اینجا، نمازشو تو مساجد خوندن، به من چسبیدن بعد از نماز سخنرانی بکن، گفتم نه تو مدرسه. عجیب، سبحان الله، بیوزو هم نیست اینجا. بله عزیز دلم، ما میتونیم تو آخر الزمان، زمانی که فتنه بر دنیا خیمه زده و تاریکی افکنده، میتونیم چنین مجالسی داشته باشیم. به به، اگر همه دست به دست هم بدیم، اگر کل مردم این درگاهان می آمدن این فضا را پر میکردن. فقط مردم درگاهان. جزیره 200,000 نفر جمعیت نداره، داریت نداره، 200,000 نفر جمعیت داره. کجا؟ باید همه میریختن اینجا. یا ماشین ندارن، همه ماشین دارن. اونایی که ندارن 1 نفر میتونه 10 نفر با خودش بیاره. یعنی 500 تا 20، 500 تا 10 نفر حساب بکن. من مال خودتونم، همه تونو میشناسم، وضع جیبتون میدونم چقدره، خونتون، مالتون، مغازتون، تجارتتون. آدم تا درد ندونه، تا تشخیص نده، نمیتونه با کسی صحبت بکنه. من میدونم، من مال شما هستم، نیامدم که تو سرتون بزنم، نه. اونایی که میان تو سرتون بزنن اونا میشناسیدشون. ولی مواظب خودتون باشید. من میام یه استارتی میزنم، 4 کلمه صحبت میکنم، چون شما خودتون میخواید، میرم. اما شما علمایی در اختیار داری که شب و روز در خدمت شما هستند، بزرگوارانی در اختیار داری که نشستن و آمدن توی این مراسم و ثابت کردن که شما رو دوست دارن. اونها ارزش قائل بشین. هر قومی که علماشون رو دوست دارن و پشت سر علماشون صحبت نمی کنن، غیبت نمی کنن، انتقادهای پوچه، اونها جون میگیرن. علما میراث بران پیامبرانن که شما را به خدا میرسونن، معشوق و عاشق میرسونه، شما را به وصلت میرسونن، شما را به خوشبختی میرسونن.
میگن یه مردی از زنش سوال کرده تو منو بیشتر دوست داری که شوهرتم؟ و کفش و لباس و طلا و امکانات و ماشین و خونه و فرش برات آماده کردم و میخرم، یا فلان عالمو بیشتر دوست داری؟ من میبینم که همیشه صحبت اون عالم، ذکر اون عالم، نام اون عالم از دهنتون نمیفته. ای زن، منو بیشتر دوست داری که شوهرتم یا اون عالم؟ گفت به خدای محمد قسم که ناخن اون عالم به تمامی وجود تو عوض نمی کنم. گفت چرا زن؟ اون عالم که چیزی به تو نمیده، برنج که من به گونی میخرم، روغن که من به حلب میخرم، طلا که من میخرم، فرش که من میخرم، امکانات خونه من میخرم. اون عالم چه به تو میده که اینقدر عاشق شدی و چیش شدی؟ گفت تو شکم منو سیر میکنی، لباس میخری، دمپایی برای پام میخری، اما اون روح منو پرورش میده، اما اون فکر منو پرورش میده، اما اون سعادت و آخرت منو، بهشت منو، رضای خدای من برای من تضمین میکنه. میگه سرش انداخت پایین. نه همین لباس زیباست نشان آدمیت، نه همین ماشین که خودتو میبازی نشان آدمیت. آدم میشه به بندگی خدا، آدم با ارزش میشه به سجده برای رب العزت والجلال. در یک سجده ارزش عظیم خودتو دوباره دست میاری، احساس میکنی که کسی شدی. اگر خسیر بودی کسی شدی، اگر پست بودی بلند شدی. فکر نکنید عزیزان من که ما همه عادت کردیم گریه بکنیم، تو عروسی هم گریه بکنیم. نه، این اشک خوشحالیه، این اشک اون اشکا نیست. ما فکر ملایی نداریم، ما فکر زمان شطور نداریم. الان ماشین و آپولو و هواپیما و فلان و تکنولوژی، ما باید خودمون آماده بکنیم دوشا دوش این تقدم و ترقی بریم. دوره پروتسته، دوره کاتولیک تمام شد. پروتست یعنی مخالفت. مذهب پروتستان، 3 مذهب مسیحیت: کاتولیک، ارتدوکس، پروتستان. یک زمانی کلیسا تمامی زمام امور مسیحی ها رو در برداشت، وزیر پوشش داد، زیر سلطه کلیسا بود. مذهب کاتولیک با هر گونه علم و پیشرفت و تقدم و تکنولوژی و ترقی مخالفت میکرد، تا اینکه در جنگ‌های صلیبی که مسیحی ها از اروپا کشیدن که اسلامو در خانه خودش خفه بکنند و آمدن ممالک اسلامی رو اشغال کردند. قشر جوان گوش بده چی میگم. بعد از اینکه مسلمان ها رو قتل عام کردن، بعد متوجه شدن که مسلمان ها چیز عظیمی دارن به اسم علم، قرآن، عظمت. عجیب آمده بودن که مسلمان ها رو قتل عام بکنن، قتل عام کردن، اما بعد از گذشت زمانی موندن در کشورها و ممالک اسلامی، دیدن که دارای تمدن و ترقی و علم و پیشرفت عظیمی هستند، علومشون رو با خودشون بردن و اندلس درخشید. 900 سال اسلام در اسپانیای امروز اندلس حکومت کرد. قصر الحمرا بازگوی اونه. آیا ما و شما از هر جام بد و خاتمه بد در زندگی هراسان هستیم؟ که این ترس و لرز و هراسان بودن ما انگیزه باشه برای دفع ما به سوی بندگی خدا و پرستش خدا و فرمانبری و اطاعت آگاهانه، عاشقانه. حضرت امیرالمومنین رضی الله عنه با وجودی که بشارت به بهشت داده شده بود، این جمله رو میگفت:
میگفت اگر روز قیامت در دشت محشر خدا فریاد بزنه، منادی از جانب پروردگار که همه انسان ها بهشتی ان به جز یک نفر، عمر میترسه که اون یک نفر عمر باشه. چقدر خودمون از خود راضی هستیم با 2 رکعت نمازمون، با 2 تا روزمون. فکر میکنیم اگر یک بهشتی وجود داره اون یکیش هم منم. میگفت اگر روز قیامت صدا بزنن همه بهشتی هم، فقط یک نفر عمر فکر میکنه اون یک نفر عمره، مگر اینکه رحمت خدا شامل حالش بشه. پس باید تلاشمو مضاعف بکنم، بیشتر بکنم. و ابوبکر صدیق رضی الله عنه میگه اگر یک پام روز قیامت در بهشت باشه، پای دومم خارج از بهشت، ما امنت مکر الله، بازم در امان نیستم تا اینکه هر 2 پامو بگذارم تو بهشت. اون با اون جایگاهشون، با اون عظمتشون چقدر تواضع و فروتنی دارن در مقابل ذات احدیت و کبریا و جلال و عظمت و بزرگی رب العزت و الجلال. دست بلند میکرد و همیشه دعا میکرد، با سوز دعا میکرد: خدایا شهادت در راه خودت و مردن در شهر پیامبرت نصیبم بگردان. تا اینکه در محراب پیامبر صلی الله علیه وسلم پیش نماز بود، خنجری ناجوان مردانه 2 لب، خنجری 2 لب زهرآلود شده از پشت در محراب بر کمرش وارد شد. نگاه کردم که فیروز ابو لؤلؤ مجوسی ایرانیه. گفت الحمدلله، فکر میکنم دعا مستجاب شده. ان تصدق الله یصدقک، اگر من و تو با خدا صادق باشیم الله با ما صادقه. از اون طرف دلهره نداشته باشیم، خداوند خلاف وعدش عمل نمیکنه. اگر قرار باشه که از کسی بترسیم و در جا بزنه خودمونیم، باید از خودمون بترسیم که پایبند مسائلمون نباشیم، پایبند تعهداتمون نباشیم. گفت الحمدلله که یک مسلمان منو نکشت، یک مجوسی زرتشتی منو کشت، اونم از پشت، ناجوان مردانه. و احساس کرد که این ضربه خلاصه و شهادت و دعاش مستجاب شده. پسرش عبدالله رو طلبید، عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما. عبدالله ابن عمر یکی از محدثینه، احادیث زیادی رو روایت کرده و یکی از کسانی است که دنبال رسول الله صلی الله علیه و سلم قدم برمی داشت، منتظر میشد تا پیامبر قدم اولش رو بلند بکنه، پاش بذاره جای پای رسول الله. تا این اندازه اقتدا میکرد. گفت پسرم عبدالله بیا بابا، کارت دارم، مأموریت برات دارم. گفت لبیک یا ابتا، در خدمت شما هم پدر جان. گفت از طرف من برو پیش ام المؤمنین عایشه رضی الله عنهما، صدیقه بنت صدیق، بگو پدرم عمر سلام میرساند، برو سلام مادر رو برسون. مادر همه مؤمنانه، مادر ما و شما هم هست. هیچ مسلمانی اجازه نداره در دلش
بیاد که بعد از رسول الله میتونه با امهات المؤمنین ازدواج بکنه. همینطوری که مادرت برات حرامه، امهات المؤمنین جایگاهشون از مادرای خودمون بالاتره. گو پسرم برو سلام مادر برسان، بگو پدرم سلام میرساند، اما یک تقاضا دارد. ضربه خورده در محراب و این ضربه بوی شهادت ازش میاد، این که ضربه خلاص باشه. یک تقاضا داره. پدرم میگه که اگر این ضربه شهادت باشه، اجازه میخوام اگر شما مادرم بزرگواری کنید به من اجازه بدید که کنار شوهر بزرگوارت رسول الله صلی الله علیه وسلم و کنار پدر بزرگوارت ابوبکر صدیق رضی الله عنه که در حجره و خانه تو دفنن، یکی شوهرته یکی پدرته، من بیام پیش اون دو نفر اونجا دفن بشم. اما این متوقف بر اینه که تو اجازه بدید بزرگواری بکنید، از حق خودت تنازل بکنید. خوب دقت بکنید. دعا برای خوب مردن، زیبا مردن، ما در قاموس یا لغتنامه ها و واژه های دینی ما نداریم مرگی زیباتر از شهادت در راه خدا. خداوند 4 قطره رو دوست دارد. یک، قطره اشکی که از ترس خدا می چکد. بعضی از صحابه و بعضی از بزرگان وقتی که از ترس خدا اشک می ریختن و نام الله می بردن، لرزه بر قلبشون می افتاد، چند قطره از دیدگانشون سرازیر می شد و دست می کشیدن، اون اشک کل صورتشون و ریششون رو می پوشوندن. چون چشمی که به خاطر ترس از خدا اشک می ریزد، اون چشم با آتش جهنم یک جا جمع نمی شود. 2 قطره عرقی که در راه خدمت به دین خدا و خلق خدا از بدن تو خارج بشه، هرچند که بوش نزد ما و شما شاید بوی زیبایی نباشه، اما نزد خدا بوی مشکه. بذار عرقهایی که از بدن ما و شما در میریزه خدایی باشه، رنگ و بوی خدایی پیدا کنه. همیشه در حال عبودیت و بندگی باشید، در حال خدمت به دین خدا و خلق خدا و بندگان خدا باشید. 3 قطره خون قربانی که در روز عید قربان به زمین ریخته میشه، قبل از اینکه رو زمین بچکه نزد خدا اونجا میچکه. برای عید قربان برنامه ریزی بکنیم، هر کدوم یک گوسفند. اما 4 قطره خونی که از همه مهمتر و بالاتره، قطره خونی که به خاطر نصرت دین خدا از بدن ما و شما توسط ضربه یا نیزه یا تیری که از کمان دشمن و کافر خارج شده بر نقطه از نقاط بدن تو وارد شده و اون ضربه شهادت بوده و در راستای نصرت دین خدا از تو خونچه خارج شده و شهید شدید. زیباترین نوع مردن شهادت در راه خداست. شیخ عزیز خودمون، همون که برادرش نماز ظهر برامون خوند، شیخ محمد ضیایی رحمت الله علیه، یک جمله آخر عمرش داره که این جمله واقعا مردان بزرگ میگن. تو یکی از صحبتاش میگه که مرد نر امت محمد صلی الله علیه وسلم، مرد نر امت محمد نباید از گوسفند نر کمتر باشه. گوسفند نر چاخ و پروه میکنن، بهش غذا میدن، آمادش میکنن برای روز عید قربان.
که در راه خدا ذبح بشه و بعد با شاتور استخواناش رو تکه تکه میکنن با گوشتاش، بعد تو بشقاب میذارن در خونه ها میفرستن برای تبرک. میگه مرد نر امت محمد صلی الله علیه وسلم نباید از گوسفند نر کمتر باشه. اما بعضی ما که میبینیم که مرد نر امت محمد ابروشو بلند میکنه، میره سلمونی موی روی سینه‌شو میزنه، حالا ریش بماند. بعضی از مردان نر امت محمد ناخناشون رو بلند کردن، بعضی آرایش میکنن، بعضی لباس زنانی میپوشن، تو عروسی ها میرقصن. پیامبر صلی الله علیه و سلم لعنت کرده چند گروه. یکی از این گروه ها مردانی که خودشون ها شبیه زنها بکنن و زنهای از امتش که خودشون شبیه مردا بکنن، چه در لباس، چه در راه رفتن، چه در طرز حرف زدن. پیامبر صلی الله علیه و سلم به مردا میگه اخشوا شنو. روزی 2 تکه بلند کرد، در جمع صحابه بلند کرد، در یک دستش حریر و ابریشم بود، در یک دستش طلا بود. گفت این 2 چیز بر نران امت من حرامه. ابریشم به خاطر که لطیفه، به بدن میچسبه، موج داره، و طلا زینت زنه. خدا مرد کامل خلقت کرده. این 2 تا بر نران امت محمد حرامه. امروز جوانان میبینیم انگشتر طلا، گردنبند طلا، همه گردنشونه. مرد باید صف باشه، محکم باشه. آدم تعجب میکنه تو بعضی مغازه هایی که نوشتن لوازم بهداشتی آرایشی، شما فکر میکرده که یه روزی تو یک مقطع زمانی زندگی بکنید که ناخنی که جزء فطرته باید قطع بشه، بره یه جایی دفن بشه تو خاک؟ این ناخن جزء فطرت انسان هاست، کاری به دین نداریم که بگیم این املاعات اسلامه. ناخن تو وسایل مغازه های آرایشی و بهداشتی به فروش میره، دخترها میرن اونجا ناخن میخرن. ناخن، آیا از دخترامون خبر داریم؟ تو دکه، تو مغازه ناخن میخرن، میچسبونن با چسب که ناخنشون بلند بشه. پدر میبینه انکار نمیکنه، برادر بزرگتر میبینه انکار نمیکنه. شنیدی بودید که مسلمان بره ناخن بخره؟ سبحان الله. پس زیباترین نوع مردن و دوست داشتنی ترین قطره‌ای که خداوند دوست داره قطره خون شهیدی است که در راه خدا چکیده میشه برای نصرت دین خدا. شیخ زاهد رحمت الله علیه میگه که مرد نر امت محمد نباید از گوسفند نر کمتر باشه. باید این مرد نر چاق و فربه بشه، قوی بشه. المؤمن القوی خیر و احب الی الله، برای قربانی در راه خدا و دین خدا. وقتی از خدا بچه طلب میکنید، اگه تازه ازدواج کردید، دست بلند بکنید، اینطوری دعا بکنید: خدایا فرزندی به من عطا بکن که در بدنش سالم باشه، در اخلاقش صالح باشه، در خدمت به دین تو
و بندگان تو مصلح و مجاهد باشه. خدایا این فرزند رو با این اوصاف به من بده. و وقتی دادی خدایا به عنوان سرباز بدون مرخصی خودت فرزند منو تو لیست مجاهدین دین خودت و راه خودت و نصرت بندگان خودت اسم فرزند من چه دختر باشه چه پسر باشه بنویس. سرباز بدون مرخصی. این عزیزمون مرگ طبیعی بود، اما مرگ خوبی بود. من فکر میکنم امید داریم به درگاه خداوند. اگر میخوای خدا چیزی بهت بده برای برادرت چیزهای خوب از خدا تقاضا بکن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر کسی در خلوت خودش برای برادر و خواهر مسلمانش دعای خوبی کرد، خداوند فرشته‌ای در مقابل او میفرستد. همون لحظه ای که دعاش تمام شد فرشته دست بلند میکنه به درگاه خدا، میگه ولک مثل ذلک. خدایا برای خودش قرار بده اون چیزی که برای برادر و خواهرش از تو تقاضا کرد. دعای من و تو به اجابت نزدیکتره یا دعای فرشته معصوم؟ اگر میخوای به چیز خوبی برسی چیز خوب برای برادران و خواهران تقاضا بکن. اگر میخوای مشکلت حل بشه برو مشکل دیگران حل بکن که گره زندگی تو حل خواهد شد. مرگ عادی هر مسلمانی 4 چیز برش واجبه وقتی که برادری متوفا میشه. 1 غسله. بهتره که خانوادهش غسلش بدن. غسل میت تأکید بر این شده که هر کسی خانواده خودش غسل بده، اونایی که محرمشن، چون این متوفا و این میت سالهای سال شاید سری زیر لباسش داشته باشه، عیبی خللی زیر لباسش باشه، تو عورتش باشه. خدا چشم بندگان خدا را پوشونده، اما یه غسالی که از خانوادهش نیست بره اونو غسل بده، بعد این عیب مطرح بشه. پس سنته که هر کسی میت خودش رو در وهله اول و دوم خودش غسل بده، چه زن باشه چه مرد باشه. اگر زن، خالش، عمش، دختراش، خواهراش، نوه‌هاش. پس اولین واجب بر میت غسل دادنه. 2 کفن پوشیدنه، در یک تکه پارچه سفید اگر هست، اگر نیست رنگی دیگه، پاک. وقتی غسلش میدن چه؟ وضوش هم میگیرن. 3 نماز بر جنازه که نیاز میت به این نمازه و این نماز در اصل دعاست. تکبیر 3 هدفه. اللهم اغفر لحینا و میتنا و شاهدنا و صغیرنا و کبیرنا و شاهدنا و غائبنا تا آخر. دعا برای میت. پس این میت نیاز به غسل داره، نیاز به کفن داره چون مرگ عادی مرده، نیاز به نماز داره. و 4 دفن میت در یک زمین پاک در قبرستان مسلمانان. نه این که وصیت بکنه منو تو نخلستان خودم دفن بکنید، این کار نکنید. منو تو باغ خودم دفن بکنید، این کار نکنید. از دعای خیر مسلمانان وقتی به زیارت قبرستان میرن محروم میشید. بعضی وصیت میکنن که وقتی من مردم تو زمین خودم، تو باغ خودم منو دفن بکنید، این کارو نکنید. تو قبرستان مسلمانان دفن بشید، همراه مسلمانان زندگی بکنید، در جمع مسلمانان میمیرید، تو قبرستان مسلمانان دفن بشید تا هر کسی بر اون قبرستان وارد شد السلام علیکم دار قوم مؤمنین غفر الله لنا و لکم انتم السابقون و نحن بكم لاحقون ان شاء الله تعالی. پس 4مین واجب دفن. اما هر کسی در راه خدا شهید میشه غسل نداره، کفن نداره، نماز جنازه هم نداره.
اما دفن باید بشه. این امتیاز خداوند فقط به شهید داده، زیباترین نوع مردن. با همون لباس خونیش باید دفن بشه، همون کفنشه، غسلم داده نمیشه، نماز جنازه هم نداره، با اولین قطره خونش هر 8 در بهشت باز میشه. پیامبر درباره خون شهید و رنگش گفته و بوش گفته اللون لون الدم و ریح ریح المسک. رنگ این خون رنگ خونه، اما بوش نزد خدا بوی مشک عنبر عوده. در حق خودمون کوتاهی نکنیم، در حق فرزندانمون کوتاهی نکنیم، به خدا پناه ببریم از اینکه با سکته قلبی بمیریم، با ایست مغزی بمیریم، با سرطان بمیریم. از خدا بخواهیم که زندگی ما تحول آفرین باشه و مرگ ما هم تحول آفرین باشه برای بندگان خدا. همینطوری که شهادت شیخمون در منطقه یه رنسانسی بود، یک تحولی شگرف رخ داد که امروز بعد از نماز جمعه این همه مشتاق نشسته. شما به برکت اون قربانی اینجا نشستید، نه این که من جذاب صحبت میکنم که نسل‌های بعدی و بعدی شیخو ندیدن، فقط نامش شنیدن، اوصافش شنیدن. این تحولاتی که تو منطقه داریم میبینیم که در رمضان به اوج میرسه، این برمیگرده به اون مجدد زمان تو این منطقه که یک حیات واقعی به جامعه تزریق کرد. خدا بهش برکت داد. یک بچه روستایی از روستای بلوک بلند میشه میره مدینه و اونجا از اون زلال، اون چشمه زلال و پاک و صافی خودش رو سیراب میکنه و میاد منطقه رو سیراب میکنه. خوب دقت بکنید که امیرالمومنین رضی الله عنه دعا میکنه خدایا مرگ در راه خودت، شهادت در راه خودت و مردن در شهر پیامبرت نصیبم بفرما. هم شهادت نصیبش شد، هم در محراب خنجر خورد و هم در مدینه. حالا بهترین نوع مرگ نصیبش شده. در مدینه 2 جا هست برای دفن شدن. یک قبرستان بقیع است که بیش از 10,000 صحابه پیامبر صلی الله علیه و سلم که همراهش بودن، شاهد نزول وحی بودن، جبرئیل رو دیدن، در غزوات همراه شمشیر میزدن، در همه فراز و نشیب و گرد زندگی همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن، در غزوه بدر همراهی کردن. به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن تو به ما بگو به بیابان بزنید، خودمون رو به بیابان بزنیم. بگو برید به کوها، میریم تو کوها. به جنگل بزنید، به دریا بزنید، ما این اقیانوس ها رو شنا میکنیم. خدا و رسول خدا از ما راضی باشن. پیامبر دستشو بلند کرد و دعا کرد برای اهل بدر. در قبرستان بقیع بیش از 10,000 صحابه دفن اونجا، از جمله حضرت عثمان رضی الله عنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند در آخر الزمان ایمان به مدینه برمیگرده، همون طوری که مار به سوراخش برمیگرده. من استطاع منکم ان یموت بالمدینه فلیفعل. اگر یکی از شما میتونه در مدینه بمیره پس انجام بده این کارو، نه اینکه بره تو مدینه خودکشی بکنه. اگر خدا نصیبش کرد که تو مدینه زندگی بکنه، از مدینه خیلی خارج نشه. بعضی از زنها، پدرها و مادرای فقیر خودمون در سفر حج رفتن، در سفر عمره رفتن، اما با سوز دل دعا کردن خدایا ما را به خانه خدا برسون و شهر پیامبر و ما را، مرگ ما را همونجا قرار بده که تو شهر پیامبر بمونیم. من خیلی ها رو میشناسم، پیرمردای فقیر، پیرزنهای متواضع و مسکین، دعاشون مستجاب شده، رفتن حج،
همونجا موندن. 2 میلیون حاجی در عرفات حاضر شده بر جنازه‌شون نماز خونده. در قبرستان معلا کنار ام المؤمنین خدیجه دفن شدن، در قبرستان بقیع دفن شدن. پس مردن در مدینه یک شرفه، یک سعادته، یک امتیازه. در جمع 10,000 صحابه نورانی رسول الله صلی الله علیه وسلم دفن شدن. پس امیرالمومنین تلاش میکرد که خوب بمیره. حالا خوب ضربه خورده، دعاش مستجاب شده، حالا خوبم دفن بشه. کجا دفن بشه؟ تو حجره پیامبر متعلق به ام المؤمنین عایشه است، پدرش و شوهرش خوابیده، یا تو قبرستان بقیع. بعضی موقع چیزایی به ذهن ما میرسه میگیم نه این سنگینه، این دعا رو نکنیم، این خیلی بزرگه. نه، همون دعای بزرگت بکن. بعضی از عزیزان میگن ما رو نوکر در بهشت بکنن، همون نگهبان در بهشت هم باشیم کافیه. نه، فردوس بطلب. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر بهشت از خدا تقاضا کردید، بهشت فردوس تقاضا بکن. بالاترین رتبه در بهشت فردوس اعلاست. حالا جواب ام المؤمنین چه بود؟ گفت عبدالله پسرم برو سلام بابا را برسون. بگو مادر سلام میرساند و به بابا بگو که رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی در حیات بودن این جمله ها را میگفتند: دخلت انا و ابوبکر و عمر، خرجت انا و ابوبکر و عمر، جلست انا و ابوبکر و عمر، قمت انا و ابوبکر و عمر، ذهبت انا و ابوبکر و عمر، فعلت انا و ابوبکر و عمر. همیشه ورد زبانش بود رسول الله صلی الله علیه و سلم، ازش میشنیدم. رفتم من ابوبکر عمر، آمدم من ابوبکر عمر، بلند شدم من ابوبکر عمر، نشستم من ابوبکر عمر، خارج شدم من ابوبکر عمر، داخل شدم من ابوبکر عمر. و رسول الله از دنیا رفت، از عمر راضی بود، از شما راضی بود. من از حق خودم تنازل میکنم، میگذرم. شما بیاید اینجا دفن بشه در حجره من، کنار شوهرم و پدرم. وقتی که عبدالله خبر بود گفت الحمدلله. تلاش میکرد که خوب بمیره، خون از بدنش در میره، تلاش میکنه که خوب دفن بشه، تو یک جای خوبی دفن بشه. آیا ما اینطور برای مردنمون تلاش میکنیم؟ یا طرف داره عود میزنه همونجا چه؟ خالی میکنه. طرف داره پیک میزنه همونجا خالی میکنه. طرف داره سجده میکنه در بانکوک بر پای یک زن رقاصه و خواننده روسبی، سجده‌ای که باید برای رب العزت و الجلال باشه، بگه سبحان ربی الاعلی و بحمده، همونجا خشک میشه در حال سجده بر پای یک زن روسبی و خواننده در بانکوک. باید مسیرمون مشخص بشه، اهدافمون مشخص بشه. اصلا ما بنده کی هستیم؟ چه وظیفه‌ای تو این زندگی داریم؟ کجا میخوایم بریم؟ برنامه ها چیه؟ همیشه کسی نیست به کسی گوشزد بکنه. همیشه کسی نیست کسی رو نصیحت بکنه. باید مواظب هم دیگه باشیم، مواظب خودمون باشیم. باید بتونیم انتخاب بکنیم، راه درست رو انتخاب بکنیم. یکی از امتیازات شهید این که زمین که آهن توش بنداز میخوردش. یه تک آهن بعد از چند سال برو نگاه بکن که اثری ازش نیست، با خاک چه؟ خداوند یکی از نظام هایی که بر این جهان هستی قرار داده که فناست،
نظام فرسایشه، جاذبیت و فرسایش و فلان نظام های زیادی است. یکی نظام فرسایشه، اما این فرسایش برای کی؟ برای افراد عادی. زمین اجازه نداره جسم 2 نفر رو بخوره، یکی انبیا، یکی شهدا در راه خدا. مرگ 4م، قطره 4م. اگه امروز تیر خورده، خون از بدنش میره، با لباسش دفع کردی، 100 سال دیگه برو خاک برداری بکن، مثل که تازه تیر خورده، همون خون، همون لباس خونی. اما سایر مرگها به مجردی که گذاشتن بعد از 2 ماه برو که اصلا صورتی نیست، استخوان خالی مونده. استخوان ها هم پودر میشه، تبدیل به خاک میشه، جذب خاک میشه. اما حتی جسم عادی هم فقط یک استخوان میمونه به اندازه دانه ارزن یا جو. اون بهش میگن عجب الذنب، در انتهای مهره کمره. این ماندگاری هست یا نیست؟ دلتون برای رمضان تنگ نشده بود؟ باور میکنی خیلی دلمون تنگ شده بود. رمضان و روزه عبادتی است که ریا درش وارد نمیشه. مواظب چیزهای دیگه مون باشیم. ریا وارد روزه نمیشه، اما مواظب چشممون باشیم، مواظب گوشمون باشیم، مواظب فکرمون باشیم، مواظب شکممون باشیم، مواظب پامون باشیم، مواظب نیت هامون باشیم. درهای رحمت خدا بازه، راههای خیر و جذب حسنات متنوع و بیشماره. 4-5 چیز در رمضان بهش توجه بکنید. رمضان ماه قرآنه، به قرآن خیلی توجه بکنید در رمضان. دوم، رمضان ماه روزه است، مواظب روزتون باشید، کسی ازتون ندزده. سوم، سال مالی مسلمان است. خیلی از مسلمان ها چون پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده بهترین صدقه در رمضان، سال مالیشون رو تنظیم کردن تو رمضان. هم زکات مالتون حساب بکنید، هم صدقه اختیاری غیر از زکات، فضل و بخشش، تا جیب تو و خزینه تو و گاف صندوق تو خالی نکنید، از بالا پر نمیشه. تو باید خالی بکنید تا اون طرف خدا پر بکنه. میگه تو بده تا من بدم. نترس، کمرت نلرزه. کمر من که این صندلی نیست که بلرزه. تکیهگاهمون الله باشه. من یتوکل علی الله فهو حسبه. سندیت ما در زندگی توحید خدا باشه. اون تکیهگاهی است که اصلا همیشه پایدار و ماندگاره. در درگاه ما دل را یک دله کن، آنچه غیر از ماست آن را یله کن. یک صبح به اخلاص بیا بر در ما، گر کار تو بر نیامد آنگه گله کن. قبل از رمضان، بعد از رمضان اگر پرخاشگر بودید، زود عصبانی می شدید، کنترل نداشتید، اگه تو رمضان هم همون باشید. بخیل بودید، کم حوصله بودید، بی احترامی به خانواده می کردید، به پدر و مادر، همسر، فرزندان. به خودت نمره بده. پرخاشگری تو کنترل کردید با روزه؟ تمرین شکر و تمرین صبر بکنیم. تواصل بالحق و تواصل بالصبر بکنیم. بذارید با کمک همدیگه و توفیق رب العزت و الجلال که از دل ما و شما آگاهه، این رمضان رو برای خودمون و همه کسانی که دوستشون داریم متفاوت بسازیم. رمضانی متفاوت باشه. از حوصله همه شما متشکرم. خیلی بزرگواری کردید، حوصله کردید، تواضع و فروتنی به خرج دادید. من الان متوجه شیخ شدم، شیخ محمد ارزن، آقا سید ابوالباعث هم بزرگواری کردن.
گفتم شما بفرمایید. خیلی از علمای دیگه در جمع هستند. از محبت‌ها و عاطفه‌های زیبای شما ممنون، از ادب و حسن استماعتون. امیدوارم که همیشه خیر و برکت و صفا و صمیمیت و موفقیت و سعادت و خوشبختی و آبرومندی در مسیر راه شما قرار بگیره و خودتون و خانوادتون و فرزندانتون و همه کسانی که دوستشون دارید در همه امورات زندگی خاتمه به خیر و سربلند بشید. موفق و مؤید و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. دست همدیگه رو بگیرید، یه لبخند جانانه رمضانی هم تو صورت همدیگه بزنید، همدیگه رو حلال بکنید. دست بچه های خداوند گفته الا به ذکر الله تطمئن القلوب. یاد خدا، وصل شدن به رب العالمین دلها رو آرام میکنه. پس تنها راه نجات اینه، آرامشی که همه دنبالشن و در دسترس همه هست ولی خب ازش غافلیم. خداوند در قرآن میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین. کسانی که برای رسیدن به درگاه ما، به رضای ما، به خوشنودی ما واقعا اون چیزی که در توانشونه بذل جهد میکنن، در طبق اخلاص میگذارن و تقدیم میکنن. نتیجه چی میشه؟ والذین جاهدوا فینا. این فینا خیلی مهمه. جاهدوا فینا، باید تلاش بکنید، تلاش در راه رضای خدا و خوشنودی خدا باشه. نتیجه چی میشه؟ لنهدینهم سبلنا. ما همه راههایی که به ما متصل میشه به اونها نشون میدیم و بعد هدایتشون میکنیم، جهتشون میدیم. سبحان الله. و ان الله لمع المحسنین. و خدا همراه نیکوکاران است. اولین نیکی در حق خودمون باید بکنیم، دومین نیکی در حق پدر مادر، خانواده، همسر، بچه ها، سومین نیکی در حق ارحام، در حق معلم، در حق شاگردامون، همسایه هامون، دوستامون، کارمندامون، شاگردامون، برادرها و خواهرای مسلمانمون، برادرها و خواهرای انسانمون. احسان و نیکی مذهب نداره، مذهبش انسانیه. تا اگر به یه مورچی هم غذا بدید مأجورید. ان الله كتب الاحسان على كل شيء. میازار موری که دانه کش است که جان دارد و جان شیرین خوش است. در قوم بنی اسرائیل شخصی به خاطر گربه‌ای که یک زنی به خاطر گربه‌ای که زندانی کرد 3 روز اجازه نداد غذا بخوره، غذا هم بهش نداد، آب بهش نداد، انباری زندانیش کرد، درم باز نکرد که خودش بره موشی چیزی شکار بکنه. بعد از 3 روز که در باز کرد که اون گربه مرده، خداوند برش خشم گرفت و یک زن روسبی که سالهای سال روسبیگری میکرد از جایی رد میشد، دید که سگی از تشنگی داره خاک میخوره، رفت آبی آورد بر دهان سگ گذاشت، زنده شد سگ. خداوند این عملش پذیرفت. این کاری که احسان میکنه عجایب میکنه. یکی از منابع انرژی هست احسان کردن و گذشت کردن و در خدمت برادر و خواهر برآمدن. نماز که یه چیز شخصیه، روزه یه چیز شخصیه، تلاوت یه چیز شخصیه. برای بندگان خدا چیکار کردید؟ علما میگن جهاد 5 تا جهاده. جهاد مالی، سرمایه‌دارا کجان؟ سینه سپر بکنن برای توسعه جامعه، برای لوکس کردن جامعه، برای بیداری جامعه، برای آموزش جامعه. میگه نه با پول سرمایه‌داران مسلمانه که مدارس درست میشه، مساجد درست میشه، کتابخانه ها درست میشه، بیمارستان ها درست میشه، جاده ها درست میشه، مراکز پژوهشی و تحقیقاتی درست میشه.
کجان عبدالرحمن ابن عوف ها، عثمان ابن عفان ها، ابوبکر ها، عمر ها؟ جهاد مالی، هر جایی که صحبت از جهاد نفس شده صحبت از جهاد مال شده. انفاق بزرگترین منبع انرژی است برای انسان، برای جامعه. دلت بزرگ بکن. در نامهای 99 گانه خداوند نام بخیل نیست، سخی هست، کریم هست. خداوندی که کریم دوست نداره بندگانش بخیل باشن، میگه تو بده تا من بدم. تعامل با بالا بکنید. کسی از صدقه دادن فقیر نشده. ما نقص مال من صدقه. هیچ مالی از صدقه دادن کم نشده. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه الید العلیا خیر من الید السفلی. دست علیا بالا و برتر بهتر از دست پایینتره. منظورش دست دهنده خیره، بهتر از دست گیرنده. جهاد مالی، جهاد تعلیمی، بزرگترین جهاد جهاد آموزش و پرورشه. این تهاجم فرهنگی که صدها بلکه هزارها کانالها و شبکه‌های ماهواره‌ای شبانه روز آموزش ابتذال، آموزش فحشاگری، آموزش فلان، آموزش کفر، آموزش الحاد، آموزش فساد، آموزش میلیاردها صرف این شبکه‌ها میشه. تیشه به ریشه ما دارن میزنن. هر اسلحه‌ای باید از نوع خودش باشه تا جواب بده. تهاجم فرهنگی باید با چه؟ جهاد تعلیمی، مدارس خوب با کیفیت درست بکنیم، تجهیزات خوب، امکانات خوب. سوم جهاد تبلیغی، تبلیغاتی. امروز چقدر شبکه‌های تبلیغاتی هست. هر ابزاری که برای تبلیغ ارزش‌ها لازمه باید براش هزینه بکنیم. الان این برنامه لایو آنلاین پخش مستقیم الان داره انجام میشه. اینم همین اینترنته، اینم همین دوربینه، اینم همین میکروفونه، اینم همین موبایله. خودمون تو این چارچوب نشستیم با کل دنیا. حداقل 150 میلیون فارسی زبان الان اونهایی که بیدارن دارن گوش میدن و این برنامه رو مشاهده میکنن. این بهش میگن جهاد تبلیغاتی، جهاد تبلیغی، جهاد مالی، جهاد تعلیمی، جهاد تبلیغی، جهاد سیاسی، جهاد نظامی. پنجم جهاد نظامیه و اونم برای هیبت مسلمانان لازمه. کفر آمده در قلب جهان اسلام کشتیهاش لنگر انداختن، در صورتی که در صدر اسلام وقتی دشمنان اسلام میشنیدن که لشکر مجاهدین اسلام، ارتش اسلام حرکت کرده، از مسافت 1 ماه همینجور میلرزیدن فرماندهانشون، رهبرانشون. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند نصرت بالرعب مسیرة شهر. خداوند من و امت من رو نصرت کرده با رعب و وحشت و هیبتی که در دل کفار و دشمنان میندازه. سبحان الله. اون هیبت امروز کجاست؟ اون هیبت نیست چون تقوا نیست. اون هیبت نیست چون خدا ترسی نیست. اون هیبت نیست چون تعهد و پایبندی نیست. اون هیبت نیست چون اتحاد و یکپارچگی و انسجام نیست. اون هیبت نیست چون دلدادگی به دنیا به اوج رسیده تو مسلمانان. اون هیبت نیست چون آیات جهاد تعطیل شده. خب دشمن در ما طمع کرده، بعدم میگه هیچ غلطی نمیتونن جهان اسلام بکنن. وقتی مشکلی تو کشورهای اسلامی پیش میاد
رهبران جهان اسلام، آمریکا به دادمون برس، اسرائیل به دادمون برس. حتی تو خیلی وقت نیست سلطان عبدالحمید ثانی، این مرد بزرگ در خلافت عثمانی ها بود که بعد بر بیش از نیمی از اروپا حکومت میکرد. خلافت عثمانی مقتدرترین ارتش و دولت در دنیا بود. وقتی که صهیونیست‌ها پیشنهاد دادند که تمامی دیون عثمانی ها رو پرداخت میکنن و این قدم سکه دینار طلا به خود خلیفه میدن در مقابل چند متر از سرزمین قدس، سلطان عبدالحمید ثانی در جوابشون گفت این سرزمین بها و ثمنش و قیمتش خون ماست، این شرف و ناموس ماست. پس جهاد مالی، انفاق، قرآن مثالهای زیادی درباره سرمایه‌داران داره. آیاتی درباره قارون خونده شده. این میلیاردر زمان خودش که کلید خزانه‌هاش قافله شتر بار بود، یه روزی در زینتش با اون تکبر و تجبر و خودخواهی و در اوج تبخترش آمد تو خیابون با کل خدم و حشمش و بردگانش، با غرور خاصی راه میرفت روی زمین خدا، زیر آسمان خدا، با مال خدا، با مالی که خدا در اختیارش گذاشته. این مال خودم با بازوی خودم، با فکر بیزنسمنی خودم به دست آوردم، با ذکاوت و هوش خودم برم به فقرا بدم. وقتی بیرون آمد در یک موکب عظیم و باشکوهی، فقرا تمنا کردند که کاشکی اون چیزی که قارون داشت ما داشتیم. یک دفعه خدا زمین و زیر پای قارون با مال و خزائنش و قصرهاش باز کرد. فخسفنا بهی و بداره الارض. خسف، خاف، سین، ف یکی از انواع عذاب هاست. ما قذف داریم، خسف هم داریم. قذف قاف و ذال و ف یعنی سنگریزه پرتاب کردن که به طرف قوم لوط پرتاب شد، به طرف قوم ابرهه حبشی پرتاب شد. طیر ابابیل تو منقارهاشون بود، سنگریزه های از سجیل آتشین. علامت گذاری شده بود که این سنگ از تو منقار این پرنده باید سر این کافر بخوره. سبحان الله. مثل موشک های استنگیری که هواپیماهای جنگی و موشک ها رو دنبال میکنه، خیلی سبک، سن آمریکاست، تا اون به هدف نزنه، به هدف نخوره چه؟ علامت گذاری شده بوده. اما خسف این که زمین زیر پای ظالم و متکبر و خودخواه باز بشه. فخسفنا بهی و بداره الارض. میگه ما زمین و زیر پای قارون چه باز کردیم و بدارهی و قصرش و ممتلکاتش. بعد زمین به هم آمد. زمین معموره، باز شو باز میشه. آسمان شیر تو باز کن به بار میباره. در همین سیل اخیر در استان گلستان 65% باران یک سال در 24 ساعت آمد. کی طاقتش داره؟ این دریا اینطور آرام میاد برمیگرده، میاد تا تو کوچه میاد برمیگرده. چه تضمینی هست که یک دفعه چه از تو کوچه بیاد از سر ما رد بشه بره به کوه گنو برسه؟ چه تضمینی هست؟ بعضی انسان ها تو خواب سکته میکنن، یه جیغی میزنن، فریادی میزنن. خیلی از جوان ها ما شاهدش بودیم که تو خواب سکته کردن، خوابیده کنار همسرش، یک دفعه تو خواب بلند میشه یه جیغی میزنه، تق به زمین میفته. ولی خیلی از انسان ها به آغوش مرگ رفتن.
شهادت در راه خدا. همون فقرایی که تا دیروز میگفتن چه کاش که ما به جای این بودیم، الان گفتن الحمدلله که ما جای اون نیستیم. سبحان الله. میلیاردر زمان رفت ولی فقرا موندن، تاجر رفت ولی فقیرا موندن. تاجر باید اگر میلیاردر زمان خودش باشه تواضع فقیر ندار داشته باشه که وقتی با خدمش با خدمتکاراش میچرخه تشخیص داده نشه که این تاجر، این ارباب، این فقیره. مالدار مسلمان باید اینطوری باشه، فقیر رو کوله بکنه. امروز هم سرمایه‌دارانی هستن که فقرا رو کوله میکنن، یتیما رو بغل میکنن، آب بینی یتیم رو لباسش سرازیره، نمیگیره و توی لباس هم خراب شد. اگر یه برادر سبز رنگی سیاه پوستی تو جمع باشه، الان بیاد اینجا یه برادری که جیبش خالیه، فقیر، نان شب نداره، بیاد اینجا پیش من دست من بگیره، نگاه دست من بکنید، یعنی 5 دقیقه بعد دست من سیاه میشه، فقرش از جیب اون منتقل میشه به من. اینطوری نیست. برادرای فقیرمون، اونایی که کمی سبزه ترن، اونا رو با آغوش بکشیم، دستشون رو درست بفشاریم. انسانیته. اون از کرامت انسانی برخورداره، درست مال نداره. این داستان قارون اما یکی از سرمایه‌داران به نام مشهور جهان اسلام در صدر اسلام شخصی نیست مگر عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه. یک کتابی نوشته شده، رجال حول الرسول، مردانی پیرامون رسول صلی الله علیه وسلم، ترجمه شده به زبان فارسی. این کتابو حتما بخرید. زندگی نامه بیش از 60 تا از بارزترین شخصیت‌های یاران پیامبر و شخصیت‌های بزرگی که پیرامون پیامبر بودن صلی الله علیه و و در مکتب رسول الله صلی الله علیه و تربیت شدن، که یکیشون عبدالرحمن ابن عوف بود که جزو سابقین اولین بود به اسلام. در همون روزهای اول اسلام، بعد از اینکه ابوبکر صدیق به اسلام گروید، پیشنهاد داد به 4-5 نفر، به 7-8 نفر، که یکیشون سعد ابن ابی وقاص بود، دوم عثمان ابن عفان بود، سوم طلحه بود، چهارم زبیر بود، پنجم عبدالرحمن ابن عوف بود. اینا همشون از اون 10 نفرن که پیامبر در حیاتشون به اونها روی زمین راه میرفتن. گفت شما 10 نفر یار بهشتی هستید، شما 10 نفر بشارت به بهشت به شما میدم. سبحان الله. روی زمین داره راه میره، پیامبر بهش میگه تو بهشتی هستی، تو بهشتی هستی، تو بهشتی هستی. نابرده رنج گنج موثر نخواهد شد. مزدان گرفت جان برادر که کار کرد. همینطوری بهشتی نشدن. جبرائیل وقتی که نازل میشد بر پیامبر صلی الله علیه وسلم میگفت سلام خدیجه برسان، سلام عایشه برسان. سبحان الله. یک زن به کجا میرسه که جبرائیل امین میاد، فرمانده کل فرشتگانه، مطاع ثم امین، 2 تا بالش کل افق در سدرة المنتهی میپوشونه، فرمانده کل فرشتگانه. یک روزی عبدالرحمن ابن عوف 1/8 اسلام بوده، نفر 8 بوده. وقتی که اسلامشو اعلام میکنه مورد اذیت و آزار قرار میگیره. در هجرت اول به حبشه چه هجرت میکنه، برمیگرده به مکه. در هجرت دوم هجرت میکنه به حبشه و بعد برمیگرده و بعد به مدینه هجرت میکنه، شهر پیامبر صلی الله علیه و سلم. فقط با لباس تنش. اون موقع عبدالرحمن میلیاردر نبوده. وقتی میره به مدینه، پیامبر صلی الله علیه و سلم رابطه اخوت و برادری بین انصار و مهاجر قرار میده که حتی از همدیگه ارث میبردن. به برادر انصاری به اسم سعد ابن ربیع گفت این عبدالرحمن برادر توست.
مالدارترین اهل مدینه، یکی از مالدارترینشون همین سعد بن ربیع بود که برادر انصاری چه عبدالرحمن بن عوف بود. گفت ای برادر نگاه به خانه من بکن، هر کدوم از خانه ها میخواهی تو انتخاب بکن مال تو مال من نگاه کن، هر چی به دردت میخوره تو میپسندی مال تو بوستان من، تو زندگی من. دعای خیر کرد، گفت بارک الله فی بیتک و مالک و اهلک و بستانک دلنی علی السوق. راه بازار نشون من بده. بازاری های عزیز، 6-7 تا از عشره مبشره به بهشت بازاری بودن. بازار ملعون نیست، بازار بدترین جا نیست. هر جا که آدم غافل باشه اون بدترین جاست. اگر تو بازار، تو همین بازار بندر عباس، تو همین بازار طلافروشی دبی، تو میگم تو باریس گالری، من هر وقت دبی میرفتم چند سالهای قبل که میرفتم دبی، میرفتم باریس گالری. اونجا لوکسترین تو کشورهای خلیج، هر سال رتبه اول میاره. 600 تا از جوانای خودمون که خیلی لوکسن اونجا چه؟ اونجا کار میکنن تو مجموعه باریس گالری. جوانایی هستن که باور بکن تو کشو میزشون همونجا تو موبایلشون سخنرانی شیخ زیایی رحمت الله علیه هست. و یکی از شبها ساعت 12 به بعد تو یک واحدی از من وقت گرفتن، نزدیک به 70 نفر از کارکنان باریس گالری اون شب تا سحر با هم نشستیم که دیگه جا نبود. پس بازار ملعون نیست. گفت راه بازار نشونم بده. پیامبر صلی الله علیه و سلم این خبر رو شنید، عفت نفس عبدالرحمن شنید، دعا براش کرد. گفت عبدالرحمن از جمله اغنیاست. عبدالرحمن میگه من سنگو بلند میکردم، پام به سنگی میخورد، فکر میکردم درهم و دینار گنج زیرشه. آنچنان خدا در باز کرد. اما یک جمله پیامبر صلی الله علیه و سلم به عبدالرحمن ابن عوف گفت عبدالرحمن تو از اغنیا هستید، ولی روز قیامت تو سینه خیز و 4 دست و پا وارد بهش میشید. به خدا قرض بده تا قدمهای تو رو باز بکنه، آزاد بکنه که بدوید همراه دوندگان به سوی درهای بهشت. عبدالرحمن این مال تو که یه روزی از اغنیا خواهید شد، سرمایه‌داران، مانع نشه که پاتو لنگان لنگان بکنه، دیگران بدون به سوی بهشت. این مال تو پاتو کن بکنه، حرکتتو کن بکنه. به خدا قرض بده تا پاتو آزاد بکنه. سبحان الله. یک قطعه زمینی فروخت، وقت داره ما رو تعقیب میکنه. یک قطعه زمینی فروخت به 40,000 دینار طلا در اون زمان. همه رو تقسیم کرد بین فقرا و مساکین، حتی به امهات المؤمنین. یک بار 500 تا اسب یک جا برای ارتش اسلام داد. وقتی میگم 500 تا اسب در اون زمان، یعنی 500 تا تانک در این زمان. 1500 تا شتر یک جا تقدیم ارتش اسلام کرد، یعنی 1500 تا نفربر در این زمان. یک روز قافله از شام می آمد، اطراف مدینه گرد و غباری برپا شد، طوفان خاکی برپا شد، اهل مدینه وحشت زده شدن، ام المؤمنین وحشت زده شد. گفت نگاه بکنید طوفانی چیه، گردبادی چیه. حالا که رفتن که قافله 700 تا شتوری عبدالرحمن بن عوف از شام داره میاد، از پوشاک و مواد غذایی که نیاز مدینه و حواشی مدینه هست همه بار بود. همه دلالا و تجار پریدن بیرون، گفتن عبدالرحمن این 700 تا شتر مال ما، 1 دینار 10 دینار سود. گفت بیشتر بهم دادن. گفتن 20 دینار 30 دینار 40 دینار 50 دینار. گفت بیشتر به من دادن. گفتن عبدالرحمن 1 دینار 100 دینار. گفت بیشتر به من دادن. گفتن عبدالرحمن 1 دینار 200 دینار. گفت بیشتر به من دادن. گفت انصاف هم چیز خوبیه، دیگه چادری تو مدینه نیست غیر از ما، کی به تو 1 دینار یا 1 درهم 200 درهم سود داده؟ گفت بیشتر پرداخت میکنید یا با اون معامله بکنم؟ گفتن ما دیگه حدمون همینه، عاجز شدیم، مال خودت
مبارکش باد هر کسی که با تو معامله میکنه 1 به 200 سود میده. گفت من با رب العالمین، و گریه کرد. گفت مادر، به مادرش ام المؤمنین عایشه گفت مادر گواه باش که عبدالرحمن نمیخواد سینه خیز وارد بهشت باشه. در یک روز عیدی و مهرجانی که مدینه در قحطی بود، حتی اون زمام و تناب شترش و پالون شترش هم به خونه نبرد، با شتراش همه بخشید. 700 تا شتر یک جا. اینطوری معامله میکنن. نه حالا تو 2000 تومانی یه نفر گرفته، یه بسته 1000 تومانی هی آب دهنش میزنه که نگاه کنه 2 تا 1000 تومانی به هم نچسبیده. خب بچسبه، تو داری خیر میکنی، بذار 10 تا به هم بچسبه، بذار 10 تا به هم بچسبه. اون آقای مالش بود ولی ما غلام مالمونیم. گریه میکرد. یک روز 50,000 دینار توصیه کرد که توزیع بشه برای هر کسی که در جنگ بدر شرکت کرده بود. هر نفر 400 دینار هدیه داد. حتی عثمان بن عفان که یک سرمایه‌دار بود، اونم اون مبلغ رو گرفت. گفت مال عبدالرحمن مال پاک و حلالیه و طعمه پاکیه، من میخوام از این مال بخورم. خود سرمایه‌دار بود ولی گفت هدیه چیز دیگه است. در سال 32 هجری اجلش رسید. بعد از این همه ام المؤمنین عایشه میخواست سورپرایزش بکنه. گفت عبدالرحمن، در اون لحظاتی که جان میداد گفت که تو کسی بودی که رسول الله صلی الله علیه و آله از دنیا رفت و از تو راضی بود. حجره من و اتاق من که رسول الله صلی الله علیه و آله شوهرم توش دفنه و پدر من ابوبکر و عمر، تو بیا اینجا دفن شو. ببخشید، بله، تو بیا اینجا دفن شو پیش رسول الله صلی الله علیه و آله و ابوبکر و عمر. کی دلش نمیخواد اینجا دفن بشه؟ ولی اینجا شرم و حیا و یک مردی که به برادرش رو پوستش داده بود، عثمان بن مظعون، که هر کدوم از ما زودتر مردن برادرش کنارش دفن بشه. و همیشه گریه می‌کرد که مبادا حسنات من و ثواب‌های من در دنیا به من داده شده و روز قیامت از دوستانم عقب می‌مانم. پیشنهاد خلافت بهش دادن، جزو 6 نفر بود. گفت اگر کارت بگذارن روی این حلقومم، فشار بدن که از اون طرف حلقومم ببره، بهتر از این که من بپذیرم خلیفه بشم. تنازل کرد و حضرت علی بهش گفت از رسول الله صلی الله علیه و آله شنیدم که درباره تو گفته عبدالرحمن امین در آسمان، در اهل آسمان و امین در اهل زمین، هر چی تو قضاوت کردی من میپذیرم. عبدالرحمن گفت پس عثمان ابن عفان خلیفه مسلمین بعد از عمر بشه. و علی رضی الله عنه اولین کسی بود که بیعت کرد. اما هنگام مرگ در حالی که از اموالش میترسید که شاید روز قیامت از دوستانش اونو دور بکنه، این نسیم خنک این آیه هم نوازشش کرد و جانش رو آرام تسلیم جان آفرین کرد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اونهایی که به خاطر رضای خدا انفاق میکنن و منت نمیگذارن در راه خدا، اجرشون نزد خدا ضایع نمیشه و هیچ ترسی و حزنی بر اونها نیست. و جان و تسلیم جان آفرین کرد. درباره عبدالرحمن میگن که اهل مدینه همه شریکش بودن. 1/3 بهشون قرض میداد، 1/3 دینشون و بدهکاریشون رو پرداخت میکرد، دنبال بدهکارا میگشت و 1/3 هدیه بهشون میداد به ارحامش. اونها رو شاد میکرد. هنوز فرصت از دست نرفته، همت بکنید عزیزان من، ولی همیشه خیر تو پرونده هاتون باشه.
و موفق و مؤید و سربلند باشید. من خیلی از این داستانها رو خلاصه کردم، ولی واقعا یکی از الگوهای عجیبی که بالاخره میتونه الگوی خوبی برای سرمایه‌دارای ما باشن، جوانای عزیزمون که در آینده امید داریم. موفق و مؤید و سربلند باشید. نماز وترم میخونیم، در دعا هم آمین بگیم. بعد شما رو خدا بسپاریم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. موفق و مؤید و سربلند باشید. وقتی حضرت ابراهیم علیه السلام وقتی رسول الله صلی الله علیه وسلم به آسمان ها عروج کرد در سفر معراجش، جبرائیل پیشاپیشش حرکت میکرد، به هر آسمانی که میرسید در میزد. مسئول اون آسمان میگفت کیه؟ میگفت جبرائیل. کی همراهت؟ محمد صلی الله علیه وسلم. در باز میشد، عظمت‌های اون طبقه اول آسمان نشون رسول الله صلی الله علیه وسلم میداد و تو هر طبقه با یکی از انبیا ملاقات میکرد. پیامبر 10 تا معراج رفته تا رسید به آسمان 7. اونجا با جدش ملاقات کرد، حضرت ابراهیم بتشکن خلیل الله. گفت این ابراهیم علیه السلام جدته، برای سلام کن. سلام کرد، بعد جواب سلامش داد و این جمله رو بهش گفت: مرحبا بالابن الصالح و النبی الصالح. خوش آمد میگم به نبی صالح و فرزند صالح. نوشه چه سعادتی بزرگتر از این که پیغمبر آخر الزمان و اشرف رسول و اشرف اولوالعزم نوه ابراهیم باشه. مرحبا به نبی صالح و فرزند صالح. بعد پیامبر رفت بالاتر، به سدرة المنتهی رسید تا رسید به عرش خدا. دیگه اونجا جبرائیل متوقف شد، تو سقف آسمان 7 جبرائیل متوقف شد. گفت اگر یک قدم من جلو بیام به بالا، نور خداوندی من رو ذره ذره میکنه. اونجا دیگه خودت تنها باید برید. سبحان الله. ولی موقع برگشتن دوباره یه سری به من بزن. خب رفت اونجا، نمازها برش فرض شد. موقع برگشتن گفت میرید؟ گفت بله. گفت سلام امت تو برسون. ابراهیم به رسول الله صلی الله علیه و میگه و به امتت بگو که بهشت خاکش خیلی مرغوبه، حاصل خیزه. یه منطقه هست بعد از لیردف بهش میگن زراباد، شهر دکتر سیاد خدا رحمتش بکنه و جزو شهدا محشورش بکنه و علمای زندهمون خدا حفظشون بکنه و خاتمه به خیرشون بکنه و همه برادرها و خواهرامون در حفظ و عنایت و توجه رب العالمین باشن و خاتمه به خیر بشن، خودشون و خانوادهشون و فرزندانشون. چرا گفتن زراباد خاکش خیلی عالیه؟ ذره
گفت به امتت بگو که بهش خاکش خیلی مرغوب و حاصل خیزه، آبش هم خیلی شیرین و گواراست. خاک خوب، آب خوب، چی کم داره؟ یه بذر خوب. کشت بهشتم 4 چیزه: سبحان الله، توحید خدا، و الحمدلله، تحمید خدا، و لا اله الا الله، توحید خدا، والله اکبر، تعظیم خدا. یعنی تو یک بار بگی سبحان الله، یک بذری در بهشت اونجا کاشتی. یک درختی که شاید چند سال بخوای با اسب تازی زیرش بدوید. باغ تو اونجا توسعه بده. خاک در اختیارته، آبم در اختیارته، بذرش دست خودته. یه وقتی 1000 متر زمین میخریم تو ایسینی، تو تازیونی، تو پاتلی، تو سرخونی، میخوای 10 بوته درخت بکاری، جونت بالا میاد. اونجا دیگه آفت نداره، سم نمیخواد بزنید. کشت بهشت چیه؟ این بذرا دست توست. چند ثانیه زمان برد؟ 12 ثانیه زمان برد این 4 تا درخت بکارید. تو سبحان الله، الحمدلله، و لا اله الا الله، والله اکبر. حالا اون دنبالش چیه؟ ولا حول ولا قوة الا بالله. این دنبالش پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن لا حول ولا قوة الا بالله کنز من کنوز الجنه. سبحان الله. یعنی هر کسی این جمله رو بگه بر گنجی از گنجینه های بهشت قرار میگیره. وقتی مؤذن میگه حی علی الصلاة باید بگید لا حول ولا قوة الا. تو رو دعوت میکنه به فلاح و صلاح و رستگاری و صلات. حی علی الفلاح، این 2 تا جمله مؤذن 4 بار که تکرار میکنه، تو هر 4 بار باید بگی لا حول ولا قوة الا بالله، چون دعوت به کار بزرگی میکنه و تو نمیتونید مگر این که قدرتی که خدا در تو ایجاد بکنه و حرکتی که خدا در تو ایجاد بکنه. اگه من بگم شاید همسایه مسجد کسی باشه که همسایه مسجده ولی توفیق اذان هم میشنوه، میبینه که مردم هم چه دارن میان، شاید در مسجد هم بعضی موقع مینشینن ولی نمیاد تو مسجد. این که چیزی نیست. شما میدونید که تو مکه، تو شهر مکه که مسجد الحرام هست و تو شهر مدینه که مسجد النبی هست، کسانی هستن که اونجا زندگی میکنن هنوز یک بار یک نماز تو مسجد الحرام نخوندن. اهل مکه هستن، تا چه برسه که حج و عمره برن. من 9 سال اونجا بودم. لطف خدا بود، فضل خدا بود، خدمتی که شیخ زیایی به من کرد. من اگر روی این کرسی نشستم، اول لطف خدا، بعد خدمتی که شیخ به من کرد. هیچ موقع فراموشش نمی کنم. این لا حول، حول یعنی حرکت. خدایا هیچ حرکتی در من نیست مگر حرکتی که تو در من ایجاد بکنی به طرف کارهای خوب. ولا قوت، و هیچ قدرتی نیست که منو حرکت بده مگر قدرتی که تو باشه. تو منو به حرکت بده به طرف کارهای خوب. من خواهانم، اما تو در من قدرت ایجاد بکن، تو در من حرکت ایجاد بکن. پیامبر میگه لا حول ولا قوة الا بالله کنز من کنوز الجنه، گنجینی از گنجینه های بهشته. به این جملات، به این کلمات، به این اذکار توجه بکنیم، زندگیمون متحول میکنه.
با اینا زندگی بکنیم، بچه هامون عادت بدیم که با این کلمات و این جملات زندگی بکنن. تسبیح خدا، تحمید خدا، توحید خدا، تعظیم خدا. بهشت خاکش خیلی مرغوب و حاصل خیزه، آبش خیلی شیرین و گواراست، کشتش هم دست من و توست. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دوست داشتید آخرش هم کامل بکن ولا حول ولا قوة الا بالله. این 5 تا جمله رو تو 12 ثانیه میتونید بگید. اگر انفرادی بگید 100 بار بگید سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. فکر نکنم بیشتر از 1 دقیقه وقت بگیره. فقط یه اراده لازم داره که این لبات حرکت بکنه. استغفر الله. پیامبر صلی الله علیه و سلم تو یک مجلسی که نشسته بود با دوستان، صحابه حرکت لبشو میشمردن که 70 بار بلند میشه رو هم قرار میگیره. همش میگفت استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر. خودمون 4 ساعت میشینیم غیبت میکنیم، قهقه میزنیم، ولول میکنیم، عین خیالمون جوک داریم میگیم، دروغ داریم میگیم. کاش که یه جوک درست و صحیحی بود. پیامبرم مزاح میکرد، هم خودش میخندید هم دیگران رو به خنده مینداخت، ولی دروغ نمیگفت تو خنده هاش، تو مزاحش. واقعا رمضان فرصتی است. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اذا مررتم بریاض الجنة فارتعوا قالوا وما رياض الجنة یا رسول الله صلی الله علیه و سلم قال حلق الذکر. میگه اگر در روی زمین گذرتون به باغی از باغهای بهشت افتاد، خودتون خوب سیراب بکنید، خوب بچرید. وقتی که بهار میشه حیوانات چهارپایان نگاه بکن، اصلا سرشو بالا میاره؟ بالا نمیاره، همش سرش تو آن بهاره، تو اون سبزی هاست. نمیدونم اینو متوجه شدید وقتی که میش سرشو میذاره، لبشو میذاره رو این بهار، اول اینطوری میکنه، با این حسش، چون بعضی اون بوته ها سمیه نمیخوره. شیخ مسلمان ها مشروب هم میخورن، اینطوری نمی کنن. میش که میشه وقتی میخواد بهار بخوره، بعضی بوته ها سمیه، خیلی حواسش جمعه. مسلمان تیریاک هم میکشه. سبحان الله. انسان میگم کدومی که با شعوره، اون یا این؟ خداوند به انسان عقل داده، انسان با عقلش برتره، سایر مخلوقات موجودات با حواسشون برترن. گربه و سگ حس بویاییشون 1 میلیون برابر انسانه. جغد شاید در روز 60 کیلومتر میتونه ببینه. در شب شاید نصفش. رو شاخه درخت نشسته تو شب تاریک، اگر یک موش صحرایی جابجا بشه، مثل موشک‌های اسکود 500 کیلو وزنشه، 0.5 تن روسیه، میاد رو چه رو اون موش تو شب تاریک. ولی انسان با عقلش برتره. از پرنده که کارش پرواز کردن، هم بهتر پرواز میکنه، هم طولانی ترین پرواز داره، هم بالاترین. پرندگان اگه 10,000 پا بالا برن منجمد میشن، ولی انسان 30,000 پا میره بالا پرواز میکنه با هواپیما. پرنده‌ای که کارش پرواز کردن، پریدن، انسان هم بهتر ازش پرواز میکنه، هم طولانی تر، هم بالاتر.
امروز درباره هواپیماهای غورپیکر نظامی آمریکا اخبارهای جهان تحلیل می‌کردن. این B-52 بمب افکنن 13,000 کیلومتر پرواز میکنه بدونی که نیاز به سوخت داشته باشه. 13,000 کیلومتر B-52. انسان از ماهی که کار شنا کردن بهتر شنا میکنه. از مار و کرم قطار درست کرده، ولی مشکل انسان این که راه رفتن خودش رو گم کرده. مشکلش اینه، از اونا که خیلی بهتر پرواز میکنه، بهتر شنا میکنه، بهتر راه رفتن خودش گم کرده. این انسان با اون عقلش. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر به باغی بوستانی از باغهای بهشت در روی زمین گذرتون افتاد خوب بچرید، خودتون رو سیر بکنید. گفتن یا رسول الله صلی الله علیه و سلم باغ بهشتی در روی زمین کجاست؟ گفت حلق الذکر، جایی که ذکر خدا و یاد خدا و عظمت و بزرگی خدا اونجا مطرح میشه. اگر برادری دیر رسید جا تنگ بود، جا براش باز بکنید تا بیاد بنشینه. فرصتیه. این مسجد یعنی برای مردم این منطقه واقعا نعمتی است. میگم برای اولین باره بعد از میلیارد سال اینجا نبوده مسجد که، یعنی باور که باید تو کوچه ها الان نماز بخونن همسایه ها، ولی همسایه ها اگه نیامدن برادران مهاجر میان، برادران بلوچمون میان، برادران کردمون میان. خانه خداست که یعنی الان باید همسایه ها و بچه هاشون دیگه باید فرش تو کوچه بندازن. چون اینجا مسجد نبوده، تازگی داره براشون. این خیلی جای تأسفه که نعمت بیاد زیر دلت بعد پشت به نعمت بکنید. یه سرکی بکشی بعد برید، یه سلام بخونی بعد برید، یا باید برید اخبار بگیرید، یا باید برید تلویزیون بگیرید، یه فیلم نگاه بکنید، یا باید برید بازی برد بکنید. من اون شبم گفتم این مادرمون که این زمین رو وقف کرده الان چه حال و هوایی تو اونجا داره. سبحان الله. اولین زنی که این زمین رو وقف کرد و این مسجد قشنگ درست شد. خدا بهشت فردوس نصیبش بکن. اگه زمین نبود خب. دوم کسانی که پول دادن، میگم از 1000 تومن داشتیم تا 100 میلیون به بالا، همین بچهای خودمون، همین همسایه‌های مسجد الان چه حال و هوایی دارن، مال خودشونه، احساس تعلق میکنن. یک خیری از دبی نیامده درست بکنه که بگن حالا مال اونه، اون درست کرده پول داده. من چرا اجازه نمیدم که این پروژه ها خیر از دبی بیاد، از بستک بیاد، از جاهای دیگه بیاد، همش جد خودش درست بکنه؟ این دست ما خالی میشه، دست ما من و تو بار هیچ میشه. ولی وقتی میگیم مشارکت، اگه میخوادم 100 میلیون تا هر عزیزی، خواهری، برادری، پدری، مادری، فرزندی 1000 تومن هم میخواد بده، بتونی مشارکت بکنی، یعنی مانع خیر کردنش نشی. واقعا یه فرصتی است برای همه. اگر من میتونم اجازه بدم آقا یه نفر بیاد همش خودش درست بکنه، دست من تو باره هیچ میشه. اون جمع میکنه، جارو میکنه، همینطور میره جلو چشم ما. عزیزانی که درست کردن میدونم گاه وقتی میان یه سری میزنن نگاه میکنن چقدر لذت میبرن. مسجد پر، آباد، اون طرف این طرف. هنوز کارهاش تمام نشده، هنوز این پنجره ها نصب نشده. امروز حالا درا چه الحمدلله
کارش تمام شد، نشده، هنوز دستگیره هاش مونده، رنگ بیرونش مونده، منارش مونده، قفسه ها اندازه گرفتن، اینجا همش قفسه برای قرآن، این طرف، اون پشت، طرف خواهرها. کم کم انشالله تا هفته آینده شنبه انشالله امیدواریم که این سری کارهای داخلیش هم انجام بشه. حتی طرح ما اینه که کل این کوچه های اطراف همه سنگفرش بشه، سنگفرش ها، انترلوک، یه چیزی باشه که وقتی یه 4 تا نیمکت هم اونجا، یه میزی، پدرها نماز بخونن اونجا، بیرون بنشینن، حرف دنیایی هم بزنن. فقط منتظریم که این خانه های همسایه مسجد فاضلابشون انجام بدن که این آخرین مرحله دیگه سنگفرش بشه. این مناره نشد دیگه، بالاخره که کار ساختمانیه، یک مناره جدیدی که تو اون بالاش یک هلاله روشن میشه و اون نوک مناره مثل این انگشت اینطوریه، این انگشتش که به طرف دست است که به طرف آسمان درازه. این پیامش اینه. این مسجد یک سربازه، این کلاه خودشه، اونم چه نیزشه، اونم اون انگشت نمازگزاره که دست بلند کرده به بالا. سبحان الله، همه چیز حساب شده. من از همه شما تشکر میکنم، از اون مادری که زمین داد، عزیزانی که همکاری کردن، مهندس شریفی که این نقشه زیبا رو طراحی کرد، آقای امیر نژاد محمد، آقای مهندس منصور برهان منصورزاده که اجرا کردن، صدیق که اینجا از روز اول همینجور این گزارش تو کمپین میگذاشت که خواهرها و برادرها کمک بکنن، عبدالسلام حتی یه تکه آهن به این کوچیکی جمع میکرد، شب ساعت 2:30 شب می آمدی بیدار بود. همسایه ماست حمید نژاد. آقای انصاری امشب تشریف آوردن، زحمت فرش بهش دادیم که بالاخره تو یک هفته این فرش آمد و بالاخره خیلی سخت بود تو یک هفته سفارش بدید این فرش آمد به این قشنگی. بالاخره امشب هم خودش آمده داره لذت میبره. همه زحمت کشید. این همسایه ها که به مدت 2 سال شربت، آب خنک، چایی برای کارگرها و یک کار جمعی بود، یک کار زیبایی بود که همه به نمایش گذاشتن. الان هم همه دارن لذتش میبرن. این کولر اگر روشن نیست چون برقش وصل نشده، این یه استفاض موقته. ما اگه بخوام اینو روشن بکنیم یه استفاض موقتی از یه جایی باید خونه امام اونجا، قسمت خواهرها، قسمت برادر با یه استفاض، در شکل 3-4 تا استفاض میخواد. اگه احساس گرما تو نماز عشا میکردید به خاطر این کولر، وگرنه این 2 تا کولر 60,000 و 2 تا 30,000 اسپلیت اینجا باید یخ بزنه. مسجدم پر باشه چه؟ خیلی دوستتون دارم، عزیزید برام. موفقیتتون، سربلندیتون میخوام، خودتون، بچه هاتون. تشکر میکنم از این عزیزانی که پذیرفتن با وجودی که امتحاناتشون شروع شده، از این 4 بزرگواری که اینجا هستن برای ما نماز میخونن، با وجود که امتحان هم دارن، با این تلاوت زیبا ما رو بر مائده و سفره خداوندی مهمان میکنن، دعوت میکنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن القرآن معدوبة الله علی الارض، قرآن سفره مهمانی خداوند در روی زمین. سبحان الله. کسی اگر سر این سفره‌ای که خدا پهن کرده، سفره مهمانی، میزبانم الله، سر این سفره ننشینه، خیلی انسان محرومیه. القرآن معدوبه، معدوبه یعنی مهمانی.
الله داره مهمانی میده. خیلی وقتا یه افرادی مهمانی میدن، میگیم اگه نری زشته، یا دعوتنامه برام میفرستن، باجی که میدونیم اونجا معصیت هم هست، بزن و بکوب و مشروب و رقص و فلان و دیبندوباری و چشترانی، میره میگیم زشته، بهش بر میخوره، دعوتنامه فرستاده، ولی سر سفره مهمانی خدا نمیاد. الان هم همسایه های مسجد سفره افطاری و سحری میارن، اکرام میکنن، خیلی عالیه. من قول دادم که انشالله یه روز کل همسایه های مسجد انشالله نماز عصر، از عصر بیام اینجا یه حلقه بزرگ قرآن انشالله تا مغرب همینجا یه افطاری ساده همه با هم. ولی این هفته که نشد، ولی انشالله تو همین چند روز آینده یه سفره 2 تا سفره داریم، یکی سفره صدقه است، یکی سفره اکرام و محبته. یه سفره صدقه است که آدم برای فقرا میندازه، یه سفره محبته که برای دوستانش میندازه. این سفره اکرام و محبته، همدیگر رو اکرام بکنیم، همدیگر رو سیراب بکنیم از محبت، به همدیگه عشق ورزیم، مهرورزی بکنیم، همدیگر رو دوست بداریم، برای همدیگه دعا بکنیم. اگر یه وقت چیزی هم به همدیگه گفتیم، همدیگه رو حلال بکنیم. انسان خب بالاخره یه چیزی هم میگه. جزاکم الله خیرا. نیمای عزیزمونم از خواجه آمدن، 20 سال پیش 25 سال پیششون شاگرد من بودن. از خواجه می آمد با برادرش مکتب خونه مسجد حاج یوسف. من بعد 25 سالشون تو عروسی حاج علی خراسی دیدم، عروسی پسرش. گفتم شما؟ گفت من نیما هستم. نیما دورخیش. میگه شیخ هر جایی میخوای صحبت کنی زنگ بزنی من بیام آنلاین لایو. الان این جلسه خودمون کل دنیا داره پخش میشه، همه دارن میشنون میبینن. انشالله تو شبهای آینده هم سعی میکنیم دوباره یه تنوع ایجاد بکنیم. یه شب ستار بیاد اینجا، آقای اردلانی، شیخ اردلانی بره اونجا مسجد حاج یوسف، یه شب ماجد بیاد. این جابجایی ها، این تنوع، صداهای زیبا، تلاوت زیبا، محبت ها، آبادی این مسجد با همسایه هاست دیگه با شماست. نعمت در شما تموم شده، عذر از شما گرفته شده. مسجد جامع خیلی دوره، نمیتونید، حق هم داشتید. مسجد حاج یوسف توفیق خیلی دوره، مسجد حسن دوره، حالا زیر دلته. اینجا پارک خداوندیه. دست بچت بگیر، دست خانمت بگیر، اون از اون در بیاد، خودت هم از این در. انشالله جا کفشی هم تا چند روز دیگه آماده میشه. این بغل که این دمپایی ها هم برای خواهر هم برای برادر. التماس دعای خیر از همتون دارم، از حوصلتون تشکر میکنم. آرزوهای خوبی که تو دلتونه برای خودتون، برای خانوادهتون، برای بچه‌هاتون خدا برآورده بکنه. هر چیز خوبی که تو دلتونه آرزوهای خوب بکنید. هدایت برای بچه‌هاتون، برای خودتون، خیر دنیا و آخرت. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. دارو اینطوری بکنید خدایا اون چیزی که صلاح دین و دنیا و آخرت ما و خانواده ما و فرزندان و دوستان ماست برای ما بده. اون چیزی که صلاح دین و دنیا و آخرت مانه. این دعاهای کامله، دعاهای خیلی خوبیه تو این شبها، تو این روزها. ممنون از حوصلتون. این سرزمین پهناور در قفسه سینه تو که قرار داده. جوابش کیه؟ جوابش کیه؟ الله. کسی میتونه غیر از الله ادعا بکنه که این دل رو به تو داده؟ اگر الله بخشنده این دل، این سرزمین پهناوره، پس ما حق نداریم باغبانی این دلمونو به کسی غیر از الله بدیم. الله هم باید باغبان دل ما و شما باشه.
وقتی اجازه میدی به الله که باغبانی دلت بکنه، الله بوته های گل خوشرنگ و خوشبو میکاره. هر حرف قرآن یک بوتی گل محمدی است که ازش گلاب میگیرن. بهترین گلاب در کاشانه. همین گلاب کاشان سالهای سال میرفته به خانه خدا کعبه، با گلاب کاشان ما کعبه رو شستشو میدادن. اگر باغبانی دلمون رو به الله بدیم و الله باغبان دلمون باشه، هر نقطه پهناور این زمین پهناور که دل ما و شما باشه یک بوتی گله، هم خوش رنگ و جذاب و هم خوشبو و معطره. اما اگر خدای نکرده این سرزمین پهناور رو به ابلیس و شیطان دادید، بذر چی میکاره؟ اگه باغبان دل ما و شما ابلیس و شیطان شد، بذر کینه، نفاق، شهوت، معصیت، فساد، ظلم، تباهی، گناه، خیانت، غدر، حسادت، دیگه هر روز باید سینت اینطوری بگیرید. این سینه رو میفشاره تو. معصیت سینه انسان دل تو سینه میفشاره. سیاه رگ ها اگر فعال شدن، خونهای فاسد و وارد چه قلب تو میکنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که یک پارچه گوشتی در قفسه سینه توست که اون دل اسمش قلبه. اذا صلح صلح الجسد كله و اذا فسد فسد الجسد كله الا وهي القلب. یک تکه گوشتی به اندازه کف دست اگر صالح شد، اینجاست که خون پمپاژ میکنه، خون معنوی که حیات ما به اون مرتبطه. اینجا نباید لانه شیطان باشه. انسان مسلمان باید مثل قطره باران باشه، همونطور که پیامبر ما صلی الله علیه و سلم رحمتا للعالمین بود. و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. پیامبر صلی الله علیه و سلم رحمت برای انسان ها نبود، برای مسلمان ها تنها نبود، برای همه انسان ها بود. برای انسان ها تنها نبود، برای کل عالمیان بود. واقعا برای همه رحمت بود. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. همون پیامبری که درباره خون انسان و حرمت خون انسان و حیات انسان آنچنان صحبت کرده و آبروی انسان و مسلمان. همون پیامبر در ریختن خون حتی حیوان حلال گوشت. ان الله كتب الاحسان على كل شيء. خدا نیکی و احسان و مهربانی رو بر هر چیزی نوشته. فاذا ذبحتم فاحسنوا الذبح واذا قتلتم فاحسنوا القتل وليحد احدكم شفرته وليرح ذبیحته. یه زمانی من بچه بودم، نحوه ذبح مرغ و خروس رو فکر میکنم هنوز تو زیر چشممه. به جایی که زبان مرغ و خروس رو بیرون می آوردن، با یه سیخ درخت نخل می زدن تو زبان قفل می کردن که زبان بر نگرد تو حلقوم، که ذبح شرعی بکنن. کی گفته تو؟ مرغ و خروس زنده اینطوری ذبح می کردن، سیخ می زدن زنده تو زبانش، قفل می کردن منقارش که این زبان بر نگرده هنگام ذبح. تو حق ندارید. پیامبر میگه وقتی میخواید حیوان حلال گوشت رو ذبح بکنید، کار تو چه؟ کار رو تیز کن که تا گذاشتی چه قد بکنه و حیوان رو عذاب نده. کسی حق نداره با کار دره حیوان حلال گوشت بکشه. یک ضربه تمام شده مثل باریکی لب شمشیر تا زد قد بکنه اون ودجه، اون دوتا مهره ها رو. این حیوان حلال گوشتی که گفته چه؟ بعضی بلند میکنن، یعنی هنوز کار نگذاشته مرده. حضرت علی رضی الله عنه وقتی خنجر خورد از دست اون ابن ملجم خارجی، خنجر تو پیشونیش بود، زد پنجه با این
پنجش زد دسته خنجر رو گرفت و فزت و رب الکعبه، رستگار شدم به رب کعبه قسم. چون پیامبر صلی الله علیه و سلم بهش بشارت داده بود تو شهید میشی با ضربه‌ای که تو پیشانی بخوره، خون فواره بزنه کل پیش و سینت در بر بگیره، و گفت این ضربه شهادته. پسراشو طلبید، گفت پسرم اگر من موندم زنده موندم خودم میدونم با این قاتلم. خوب دقت بکنید کی این حرفو داره میزنه. ضربه خورده میگه فزت و رب الکعبه، میگه پسرم اگر من زنده موندم خودم میدونم، گذشت میکنم، عفو میکنم، میبخشم یا قصاص میگیرم. اما وای بر شما اگر من این ضربه خلاص بود و شهادت بود، یک ضربه بیشتر به من نزده، شما هم حق بیشتر از اون ضربه رو ندارید. عدالت به اوجش، اونم در چه جایگاهی، در چه لحظه‌ای که خون کم کم از بدنش داره میره. میگه اگر من رفتم و این ضربه شهادتم بود، این ابن ملجم فقط یک ضربه بر من بیشتر وارد نکرده. حق نداری بیشتر وارد بکنید، حق ندارید انگشتاشو قطع بکنید، ناخناشو بکشید، مسلش بکنید، زبانشو در بیارید، دماغشو ببرید، گوششو ببرید، یک ماه یک هفته بهشون غذا ندید. اینا اسیر شمان. همون غذایی که خودتون میخورید بدید صبحانه نهار شام، احترامشون بکنید. فقط ضربه خلاص یک ضربه. الله اکبر. امروز این عدالت کجاست؟ تو دنیا یافت میشه؟ این عدالت علوی کجاست امروز؟ اونها انسان‌های بزرگ بودن که مسیر تاریخ بشریت رو رقم زدن، صبور بودن. دو، افق دیدت و نگاهتو بلند کردن. ما وقتی بچه بودیم تو شهر خودمون تو سورو میگفتن هر کسی نگاه سر بینیش بکنه کاچ میشه. میدونی کاچ میشه یعنی چی؟ نمیدونم شما چی میگی؟ یعنی کافیه که 5 دقیقه نگاه سر بینید بکنی، سر دور میزنی تق میافتید. بیا اینجا بیست، 5 دقیقه نگاه سر بینید بکن، چشمت به این طرف اون طرف میره. ولی وقتی این نگاه تو از سر بینید بلند میکنی دورتر میره، تعادلت حفظ میشه. هر چی دیدت بلندتر باشه وسعت دیدت وسیع‌تر خواهد شد، بزرگتر خواهد شد. شما روی زمین نگاه کن چقدر وسیع دارید، چقدر وسعت دارید. برو بالاتر، رو دکلی بیست، بالای اون مناره گنبد برو، بعد از اون بالا نگاه کن. برو بلندی کوه، از اون پایین نگاه کن. برو تو هلیکوپتر، برو تو هواپیما، از اون بالا به زمین نگاه کن، چقدر وسعت دیدت بزرگ میشه. اونهایی که دل بزرگ دارن وسعت دیدشون خیلی بزرگه. پیامبر صلی الله علیه و سلم از جزیره العرب خارج نشد ولی نگاهش رفت تا آفاق. ما 300 میلیون نفر جمعیت مسلمان شافعی مذهب مالایو داریم در جنوب شرق آسیا. 250 میلیونشون در اندونزی هستن، بزرگترین کشور اسلامی از نظر جمعیت. مالایو 16 میلیون در مالازی، در برونای، در سنگاپور، در جنوب تایلند. 300 میلیون با اخلاق تجار مسلمان شدن. پیامبر از جزیره العرب خارج نشد، 2 بار خارج شد، یک بار در نوجوانی، یک بار در جوانی، در قافله خدیجه رفت. ولی دینش تا کجا رفته؟ به آفاق رسیده، چون به همه فکر میکرد. نگاهش خیلی بلند بود. نگاهتون رو به حسینه چهره منحصر نکنید، بچه هاتون رو بذارید بزرگ بشن، نگاهشون جهانی بکنید. چین عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هموطن ہے، سارا جهان همارا. علامه اقبال لاهوری میگه. این 2 تا سبب برای انشراح صدر. اما سبب سوم که خیلی مهمه، مخالف پذیری در کنار خودت. کسی که با تو اختلاف سلیقه داره، اختلاف نظر داره، اختلاف مذهب داره، اختلاف دین داره، اختلاف ایده داره، اختلاف فکر داره، این که بتونی بپذیری یک زندگی
مسالمت آمیز در کنار همدیگه داشته باشید. عیسی به دینش، موسی به دینش. هر کسی رو قانع کرد اختیار داره. در یک جوی از مهربانی، صفا و صمیمیت در کنار همدیگه. انسان‌هایی که دلشون کوچکه میتونن مخالف بپذیرن، فقط نابود کن، حذف کن، دور کن. اینا دلهاشون خیلی کوچکه. سومین نشانه انشراح صدر مخالف پذیری در کنار خودت، فرهنگ همزیستی و تعایش. چقدر زیباست که به مخالفمون فرصت بدیم، قضاوت نکنیم. تو حق نداری درباره هیچ کس قضاوت بکنی. احکم الحاکمین خودشه. اگه دوست داریش کمکش کن. تو حق نداری اگه شرابخوری داره شراب میخوره بگی این ملعون نجس شراب خورده، این جهنمیه. گریه و زاری و تواضع و معصیت خیلی بهتر از تکبر و عبادته. اونی که با نمازش مغروره، با 2 رکعت نماز و روزش مغروره، خیلی دورتره. آیا نمیترسی که فردا اون شرابخوار توبه بکنی بیاد جای تو با نمازت مغرورید، منت سر خدا و خلق خدا میذارید بیرید جای اون؟ بعضی انسان ها پشت تسبیحشون قایم شدن، بعضی انسان ها پشت حجشون قایم شدن. طرف فکر میکنه وقتی رفت حاجی شد دیگه هر کاری دلش میخواد بکنه، یه مجوز حج رفتن. بعضی ها پشت نمازشون قایم شدن، هر کسی نماز میخونه دیگه آزاده. اینطوری نیست. اگر راست میگی کمکش کن تا دست از این شراب بکشه. علمای ما عادت کردن فقط میرن مسجد، مدرسه دینی، مسجد، مدرسه دینی. تو بازار نمیرن چون اونجا اهل معصیتن. اگه گاه وقتم تو بازار برن اینطوری باید برن که چشمشون به نامحرم نیفته. پس بشین تو خونه تا جوانا بیان، برو تو مسجد بشین تا جوانا بیان، برو تو مدرسه دینی بشین دور خودت هم یه دیوار بکش تا جوانا بیان. با تو مسئول متدینین هستی، مسئول اونا هم هستید. اونا هم بگردن تو حق دارن. علما تو عروسی نمیرن که اونجا، اگه بزرگان تو عروسی نمیرن، تو بازار نرن، تو محل کار مردم نرن، تو دانشگاه نرن، کنار ساحل نرن، تو پارک نرن. طوری شده که علما دیگه روشون نمیشه تو پارک برن، روشون نمیشه تو بازار برن. با بازار یثرب یه روزی دست یهود بود. اقتصاد یثرب قبل از هجرت رسول الله صلی الله علیه و آله دست یهود بود. 3 قبیله بزرگ یهود در یثرب زندگی میکردن. قبیله بنی نظیر و بنی قینقاع و بنی قریظه. وقتی پیامبر صلی الله علیه و آله رفت نگفت برید بازارشون رو نابود بکنید. حرفه، فن، تجارت، بازار، کشاورزی دست یهود بود. پیامبر یکی صحابه رو فرستاد تو بازار. به جایی رسید که بازار مدینه دست عشره مبشره به بهشت افتاد. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما گاه وقتی با یک غلامی داشت میرفت تو بازار، مغازه به مغازه سلام میکرد، دعای برکت میکرد، میرن مغازه بعدی. بعد غلامش میگفت سرورم، سیدم، چیزی نخریدید، بازار محل خرید و فروشه. گفت چرا نمیفهمی؟ ما رفتیم بر اهل بازار سلام بکنیم، دعای برکت بکنیم، انگیزه روشون بدیم تا این سنگر رو حفظ بکنه. انسان‌های بی تقوا اگر بازار رو قبضه کردن، اقتصاد، مالی هم که کمک میکنن، اصلا اقتصاد وقتی که مسموم شد دیگه نه نماز جواب میده، نه روزه جواب میده، نه تلاوت قرآن جواب میده، نه حج جواب میده. اقتصاد رو باید سالم نگه داشت، فرهنگ رو باید سالم نگه داشت. اگر امکان گناه و استمرار گناه برای انسان ممکن نباشد، توبه فایده‌ای ندارد. توبه جذاب و زیباست که استمرار گناه برای تو باشد. دیگه از خدا میترسم. من میرم تو بازار چشمی به نامحرم افتاد، چشمی میندازم پایین. ولی من نمیرم بازار چون که اگه برم چشمم به نامحرم افتاده. پس تو خیلی ضعیف الایمانید. یه وقتی مفتی اعظم عربستان بود اگه اشتباه نکنم، گفته بود من الحمدلله میگم که تو تلویزیون من، تو خونه من تلویزیون نیست. خیلی ضعیفی، خیلی ضعیفی. و تو خونه تو کاردم نباید باشه، خبرم نباید باشه.
کبریت هم نباید باشه، نفتم نباید باشه، گازم نباید باشه. تو اینقدر ضعیفی و بچه ها ضعیف تربیت کرده که و این معاذالله کجاست؟ و معاذالله کجاست؟ برای هر یوسفی زلیخایی هست. زلیخا به یوسف گفت هی تلک، گفت معاذالله انه ربی احسن مثوای. پدیده ها رو نمیشه از همه گرفت، جمعش کرد. پدیده ها باید جهت داد. اینترنت پدیده هست، فضای مجازی، این امکاناتی که الان هست، همین امکاناتی که اینجاست الان این برنامه رو جهانی کرده، آنلاین داره پخش میشه دنیا به زبانهای مختلف. حداقل 150 میلیون نفر فارسی زبان دارن مشاهده میکنن. چقدر فایده داره؟ پس سومین عامل انشراح صدر مخالف پذیری است. بیاین در کنار هم زندگی بکنیم. تشنج و تقابل و افراطیگری و خشونت و حذف و محرم و نامحرم و اینا رو دور بریزیم. خب امشب عروسیه، خیلی برنامه خوب دوستان ارائه دادن، خیلی عالی بود، خیلی عالی بود، چیزهای خیلی خوب شنیدیم. حس و حالمون الله والله یسمع تحاورکما. خداوند شنید صدای اون زنی که آمد پیش تو شکایت شوهرش میکرده که ازش مظاهره کرده. و بعد خداوند گفت چرا این همه دروغ میگید؟ کی زن مثل مادره؟ گریه یک زن الله میشنود. مظلومه. آیه نازل کرد. بعد چند تا جمله گفت جلو پیامبر صلی الله علیه و سلم به شوهرش که هر کسی بود آب میشد. خوب گوش بدید. پشت کردن به نعمت یعنی این. زنه به شوهرش اوس گفت که مرد وقتی من جوان بودم نیوه جوانی منو خوردید، نگفتی مثل مادرتم. خوب تعبیرش گوش بدید. گفت میوه جوانی من خوردید، نگفتی مثل مادرتم. تا تونستی از زمین من یعنی رحمم برای خودت کش کردی، بچه درست کردی. حالا که نازا شدم، میوه جوونیمو از دست دادم، دیگه نمیتونم برات کارساز باشم، حالا میگی مثل مادر منید؟ خاصیتی نداره دیگه. گذشت تا رسید خلافت عمر رضی الله عنه، امیرالمومنین عمر. چند سال گذشت؟ ابوبکر صدیق، بعدش عمر فاروق. یه روزی با یارانش امیرالمومنین در کوچه های مدینه میرفت، دیگه خوله پیر شده بود، با عصا راه میرفت، خم شده بود. یک دفعه صدا زد بیست. بعضی نمیشناختنش. نزدیک 1 ساعت سر و پا عمر رو نگه داشت، عمر رو نصیحت میکرد. به عمر گفت که یادته اول عمر بودی، بعد شدی عمر، بعد شدی امیرالمومنین، لقب گرفتی امیرالمومنین، خلیفه مسلمین. خدا چطوری داره تو رو بالا میبره، امیرالمومنین خلیفة المسلمین. بعد نصیحتش کرد، اتق الله یا عمر، از خدا بترس عمر. عمر کسانی که نصیحتش میکردن دوست ترش میذاشت. ما امروز اگه کسی رو نصیحت کردیم دیگه تا آخر عمر با من صحبت نمیکنه. عمر
عمر همجور سیخ ایستاده بود، گوش میداد، حرفش اصلا صحبت نمیکرد، نظامی ایستاده بود جلوی این پیرزن. تعجب میکردن یاران عمر، ایستادن یه گوشی که این پیرزن کیه بگه که عمر رو این همه معطل کرده. سر صدا بلند شد، ور عمر رو کرد به اطرافیان، گفت میدونید که این پیرزن چه پیرزنیه که من 1 ساعت ایستادم سیخ منو نصیحت میکنه، دست از پا خطا نمیکنم. گفت این خوله بنت ثعلبه است، این زنیه که خداوند صداشو از بالای 7 آسمان شنید، آیه دربارش نازل کرده. کسی که خدا حرفش گوش داده آیه نازل کرده. عمر کیه که حرفش گوش نده؟ اگه تا صبح بیسته من وظیفه دارم بیستم سیخ. ادب رو نگاه بکنید. سه چیز باید برای خدا، یکی نذر، یکی قربانی، یکی قسم. هیچ احدی از مسلمان حق نداره به غیر خدا قسم بخوره. نه جان بابام، نه جان مادرم، نه سر فرزندم، نه پیر و پیغمبر که میرسی، نه به فلان زیارت، نه به فلان نمیدونم امام، نه به فلان فلان قبه. هیچ احدی. قسم فقط 3 تا لفظ داره: والله، بالله، تالله. هر کسی قسم به غیر خدا بخوره و غیر خدا را بزرگ بکنه در مقابل خدا، همون چیزی که بهش قسم خورده سبب بلای ناگهانی جانش می شود. چقدر روزانه قسم میخوریم؟ حتی قسم به خدا خوردن هم درست نیست که بی خود و بی جهت گاه و بیگاه خدا رو پایین بیاریم. پارچه میخواد بد بزنه، خدا وکیلی که متر این قدره، جنسش اعلاست، حالا مارکش عوض کرده. کفش میخواد بفروشه، خدا رو میاد پایین. آب تو سطل میگو کرده، رو سطل ترازو گذاشته، آب ریخته روش، سبدم زیرش سوراخ نداره که بره، نه که خب وزنش میره بالا. خدا وکیلی که این فلانه. وقتی که میگوی کمی آبش تمام شد، خوشتر شد، میبینی 2 کیلو کمه و این 2 کیلو میخواد بخوره، میخواد نطفه ببنده، میخواد بچه درست بکنه با این 2 کیلوی حرام. ویل للمطففین. هر چی سخنرانی برای شما کردن روی منبر تو خطبه ها همش درباره نماز خوندن بوده و طهارت. ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون و اذا کالوهم او وزنوهم یخسرون. وای بر حال کسانی که وزن رو کم میکنن، وقتی برای دیگران میکشن کم میکنن، وقتی برای خودشون میکشن چرب میکشن. پیامبر گفت، خدا گفته ویل در جهنم براشون در نظر گرفتم. همین که چرب میکشن برای خودشون، برای دیگران کم میکشن. قسم به غیر خدا شرک است. امام شافعی رحمت الله علیه میفرمایند نه به شوخی نه به جدی در طول حیاتم قسم نخوردم، حتی به خدا. قسم کسی میخوره زیاد که شخصیت نداره، کسی حرفش قبول نداره، تو جامعه وجهه نداره، ضعیفه. حتی قسم به خدا خوردن کار کسانیه که انسانهای ضعیف و دروغگو و بی شخصیتن. انسانهایی که شخصیت دارن حتی به جدی هم قسم نمیخورن، به خدا هم قسم نمیخورن. قسم دادن در یک حادثه است، خونی، جنایتی در کاره. قاضی میطلبه طرف و میاره روز جمعه، اول نصیحتش میکنه اعتراف بکن قسم نخور، بذار کل زندگیت بره دنیات بره قسم نخور. کنار منبر روز جمعه بعد از نماز عصر مینشونه، مردم مینشونه. اگر نصیحت ها رو قبول نکرد اون وقت قسمش میده، عاقبت قسم هم بهش میگه. 3 کارم باید از خدا طلبید: یکی فرزند، یکی شفا، یکی هدایت. فرزند رو با هیکل نمیشه، با پیش سید رفتن و یه 10,000 تومان زیر معذرت میخوام فرش سید گذاشتن یه هیکلی بده تا که زنم حامله بشه. با گل خوردن نمیشه، با قند خوردن نمیشه، باید خواست خدا باشد. یه دوستی داشتیم تبلیغی، تاجر بود. این از دست زنش ناراحت بود، سران پیری میخواست یه زن بگیره که تاجر بود دیگه،
که یه پسر براش بیاره که نامش بلند بکنه. خودش تعریف میکرد و میخندید، میگه بعد توبه کردم دیگه. میگه خانواده‌ام را بالاخره زن گرفتم، هر دو تا زنها با هم حامل شدن. سبحان الخالق. اولی که همه 5-6 تا دختر آورده بود، دومی که چه گرفته بودم که خدا یک پسرم بده تا نامم بلند بکنه. نام با پسر بلند نمیشه، نام با عمل صالح بلند میشه. ما تاجری داریم که نصف بندر مال خودش 2 تا پسر معتاد داره. بیوه زنی داریم که شوهرم نداره، شوهر مرده، از 6 تا دختر دانشجو داره، هر 6 تا یتیمن. گفت که هر 2 تا با هم حامل شدن، از دومی پسر میخواستم دیگه، دختر تقریبا خسته شده بود. بعد میگه با هم که حامل شدن، زایمان کردن، سبحان الخالق، دومی دختر شد، از زن جدیدم مال زن اولی پسر شد. دیگه سر به سجده گذاشتم، گریه کردم، خدایا معاف فرما. میگه خدا بهم گفت تو کار من دخالت نکن، بگو خدایا بچه‌مو صالح بگردان. چه بسا 6 تا دختر بهت میده، دعا میکنی از زنت پسر نمیده، اما از 90 از همین دختر شوهر میکنه، یک پسری بهت میده 90 که دنیا رو پر از میراث پیامبر میکنه. چرا دخالت تو کاره؟ میگه در جا سر به سجده گذاشتم، بارالله زن دوم که به خاطر پسر گرفتید نعمت منو پشت میکنید، من به دختر میدم، از زن اولی پسر بهت میدم. باید از خدا طلبید، با گل خوردن و نمیدونم فلان و پیش فلان و هیکل بستن و فلان کردن. دوستی، حالا یک مزاحی هم بکنم، دوستی دارم 4-5 ساله که بچه دار نمیشه. میگه یه روز شیخ عالمه، میگه یه روز میخواستم برم روستا خطبه بکنم، سر جاده سر بودم، دست زدم، یه نفر آمد گفت 2000 تومن. گفتم نه. یکی آمد مال طرف دارا بود، اون طرفا بود دیگه، دست زد، من ایستادم، گفتم دربست، گفت سوار شو. گفت چقدر؟ گفت نه من از چهره نورانی تو خوشم آمده، بهت اعتقاد پیدا کردم. سنی هستید؟ گفتم بله. گفت بهت اعتقاد پیدا کردم، یه مشکلی دارم، من دربسته از تو نمیگیرم، من میرسونم، فقط یه خواهش ازت میکنم. گفتم والله خدا خواهشش چی این دارابی، من نمیشناسمش. گفت من 3 ساله ازدواج کردم، بچه دار نمیشم، یه دعایی برای من بکن تا خدا به من بچه بده. دست زدم پشت کمرش، گفت من 5 ساله که بچه دار نمیشم. خود اون ملاها گفت من 5 ساله که ازدواج کردم بچه دار نمیشم، ولی برات دعا میکنم. چشم. یه وقتی دعا برای دیگری کارسازه، یه حکمتی هست خدا به خودت نمیده. میگی دیگه از همونجا با هم شوخی کردیم و خندیدیم و بالاخره خوشم خندید، مثل که شرمنده شد. گفتم نه من برات دعا میکنم، به وقتی حالا دعا در حق خودم مستجاب نمیشه، یه حکمتی هست، خدا میخواد صبر منو نگاه بکنه. کسانی بودن که بعد از 14 سال ازدواج شدن، الان همون دخترشون حافظ کل قرآنه، بعد از 14 سال هم دانشجوست، لیسانسشو گرفته، هم حافظ کل قرآنه، ولی 14 سال صبر کردن، همش به دعا متوسل شدن. این 3 چیز باید برای الله، 3 چیز هم باید از الله طلبید. 1 بچه، 2 هدایت توفیقی از الله بطلبید تا خدا دلهای بچه ها و جوانای ما به طرف دین بچرخانه، هدایتشون بکنه، کمکشون بکنید، براشون دعا بکنید تا خدا هدایتشون بکنه. اول ما و شما را هدایت بکنه، بچه فرزندان ما، دوستان ما، همسایگان ما. هدایت تنهایی خوش نیسته. تو اگر هدایت شدی، همسایت هدایت نشد، زجر میکشی. مؤمن زجر میکشه. به گفته علامه اقبال لاهوری، همه به هم وصلیم، انما المؤمنون اخوه. گر در یمنی چو با منی پیش منی، ور پیش منی چو بی منی در یمنی. من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من تو ام یا تو منی. چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هی هم وطن ہے، سارا جهان همارا. چین و عرب مال منه، هندوستان مال منه، مسلمان هر کجا که باشه هموطنمه، سارا جهان همارا، کل جهان مال منه. اگر هدایت میطلبی برای همه همسایگان، بچه های شهرت، محلت، برای همه انسان های کافر حتی. این 2 چیز. 3 شفا فقط باید از الله طلبید. اذا مرضت فهو، حافظ کجاست؟ فهو یشفین، آیه قرآنه. بله، الله ادب و یاد ما میده.
که مسلمان وقتی مریض شد بگه الله یشفین. ما اول میریم زورمون با دکتر میزنیم، بعد حالا که دیگه دکتر اگه مؤمن باشه، بعضی دکترها دیگه کار به بنبست که رسید میگه کار من دیگه اینجا کارساز نیست، طب من، هنر من دیگه فقط یک در برات مونده. دکترها اگه بعضی دکترها مؤمنن، دکتر میگه تنها نجاتت این که فقط الله فرجی بکنه. ولی چه فایده؟ روز اولی که میخوای بری دکتر یه صدقه ای بده، یه دعایی بکن به دوستان، به دار و تحفیظا که سرشون تو قرآنه، به مدارس دینی، به طلاب، به انسانهای صالح سفارش بکن برات دعا بکنن. بعد که دعا کردن حالا پول تهیه بکن برای دکتر. وقتم دکتر میری اعتقاد به دکتر نباشه، اعتقاد به شفای خدا باشه، دکتر کارسازه. ولی بعضی دکتر خدا میدونن آقای دکتر دستم به دامنه، تو رو به خدا، تو رو به هر پیر و پیغمبری که میرسی بچه منو شفا بده، بچه منو علاج بکن، بچه منو فلان بکن. ما کسانی داریم که تو خانواده 5 تا متخصص جراح و پزشک دارن، بچه‌شون مریض شد تا آمریکا بردن مرد. ولی تو روستا هم هست که به دکترم دیل میرسه، پیرزن گریه میکنه، دعا میکنه خدا چوکم شفا بده که دیگه هیچ مال نبینین، همون دعا شفاش میده، خوب میشه. خانواده‌ای بوده 5 تا متخصص و جراح داشته، نتونستن بچه‌شون رو نجات بدن، دکتر متخصص جراح تا آمریکا فرستادن، پولم داشتن. روستایی میاد از همه جا حیله ها قطع می شود، فقط خدا خدا می زند. معمولا روستایی ها صافن، خدا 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 بی رنگ و ریان. نه تو خانواده های باسواد هست، نه پزشک هست، فقط الله هست. اذا مرضت فهو یشفین. خیلی حوصله کردید، ساعت 1:30، 1 ساعت براتون صحبت کردم. امیدوارم که این صحبت ها بی تأثیر نباشه. از اینکه خیلی دیر سراغتون آمدیم، چند بار قول دادیم یا نشد، بالاخره توفیق نبود، نه اینکه نخواستیم. این دفعه دیگه تو مسیر می آمدیم، گفتیم خب هفته گذشته کرگان بودیم، شاید برادرای کلاهی ما بگن حالا دیگه از اینجا رد میشه میره کرگان، جای دیگه میره. چند بارم ما رو سر کار گذاشته، تا اینکه خدا توفیق داد پریروز رفتیم این منطقه جاسک و شرق جاسک. دیگه همون دیشب تصمیم گرفتیم که انشالله شب بمونیم جاسک، نماز جمعه بیایم کلاهی، هم دیداری تازه بکنیم، هم از دعای خیر شما استفاده بکنیم، هم یه حرف خیری بزنیم ثواب گیر ما بیاد، و هم انشالله محبت کامل بشه. هم انشالله اگه خدا تجارتی و لنجی و ماهی خوب داد انشالله خیر بکنید، این مدرسه تون تمام بکنید. یه خیر از بندر عباس من مدرسه برای شما درست کرد دبیرستان، حالا این مدرسه، این مکتب خانه‌تون خودتون درست بکنید. یکی از دوستان تعریف میکرد، میگفت رفتم پیش یه کسی که کمک بکن به کلاهی همین مکتب خانه تمام بکنیم. گفت من به کلاهی کمک نمیکنم، خودشون دارن، همین بستونه دیگه. طرف بگه من به کلاهی کمک نمیکنم، حالا خیر را به صاحبش میبره. تو به هر نیتی و هر کجا، تو دبی هم خیلی ها کار خیر میکنن، تو خود دبی، پس حکومت دبی باید انجام بده، تاجر هم هست، خیر راهش به صاحبش میبره. ولی خودتون بلند بشید، آستین بزنید بالا، هر لنجی 2 میلیون تومان 3 میلیون تومان به جای دوری نمیره. اگر ندادید یه وقتی یک کشتی میاد رو تورتون میزنه، 50 تن تور میبره. 50 تن لی چقدر قیمتش؟ بگه نشده؟ تو دریا میری شافته، تو دریا میری پنکت دیریارت. حالا اونجا خدا خدا زرهی کشک هم 2 میلیون تومان که شیخ گوی مسجد هم داده، مکتب خانم داده، ولی دیگه گذشت. مریضی دور میشه، آفت دور میشه. همکاری بکنید انشاءالله، نام‌نویسی بکنید. هفته گذشته تو کرگان خیلی جلسه جالبی بود برای مسجدشون، 50 میلیون تومان جمع شد تو مسجد، توی سخنرانی همه اسم نوشتن. بعد از نماز جمعه رفتیم با زنها، 1000 تا از خواهرها آمده بودن تو مکتب خونهشون، نشستیم. اونها هم الان میگن که طلا میارن، هلنگو میارن، گوشواره میارن، نمیدونم انگشتر میارن. مسجد مال ماست، میخوان درست بکنین. شما هم هر لنجی قایی که مثلا 500 تومان بده، هر لنجی 2 میلیون 3 میلیون بده. اونایی که بیشتر دارن، یه عزیزی 30 میلیون تومان داد اونجا، نمیش تشویق شدن دیگران، بالاخره مسجد درست میشه. من میخوام این خبر خوش انشالله اونجا که هستم چه بشنوم که چطوری انشالله کوچه هاتون اسفالت بکنید، کاراتون انجام بدید. خیر از بیرون آمد ازش تشکر بکنید، ولی از خودتون هم همت نشون بدید تا خدا برکت بندازه. و مهمترین چیز با هم اتحاد داشته باشید. یک نفر مغرض نیاد به جان شما بیفته، خدای نکرده 2 تا جوان با هم دعوا بکنن، بزرگان به جان هم بیفتن، و خدای نکرده این صفا و صمیمیت و اتحاد و یک پارچگی و اتحاد وقتی میره ایمان میره.
دیگه آدم تو روی هم نیستید، خیلی ناجوره دیگه. معذرت خواهی کردن مشکله. اگه حرفی از دهنم به پدرم در رفت دیگه، الان بعد دیگه هر کاری میخوام بکنم نمیشه دیگه، به اون حالت اول بر نمیگرده. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انا نسألك الجنة الفردوس وما قرب اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النيران وما قرب اليها من قول وعمل. اللهم انا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا الى حبك. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین. موفق و مؤید و سربلند باشید. برای سلامتی خودتون و خانواده‌تون یه اجماعاً یک صلوات محمدی غرا خط بفرمایید. صلی علی محمد. ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد. ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد. بوی قمیص یوسف درمان چشم یعقوب، بوی قمیص یوسف درمان چشم یعقوب، چشمان کور ما را دارو جمال احمد، چشمان کور ما را دارو جمال احمد. ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد. قلبی ضعیف و پرخود داریم ای خدایا، قلبی ضعیف و پرخود داریم ای خدایا، دلهای ریش ما را دارو زلال احمد، دلهای ریش ما را دارو زلال احمد. ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد. دردی درون قلبم چند وقت گشته پیدا، دردی درون قلبم چند وقت گشته پیدا، داروی درد قلبم باشد وصال احمد، داروی درد قلبم باشد وصال احمد. ای خالق البرایا ای واهب العطایا، ای خالق البرایا ای واهب العطایا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. الله تبارک و تعالی رو بسیار تشکر میکنیم و سپاسگزاریم به خاطر همه نعمتهای خوبش، به خاطر همه توفیقات ارزشمندش. الله صاحب نعمت هست، الله صاحب منت هست. و ما بكم من نعمت فمن الله و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. الله تبارک و تعالی رو بسیار تشکر میکنیم به خاطر با ارزشترین نعمتها، نعمتی که از اون هدایت تولید می شود و از هدایت رضایت تولید می شود و از رضایت سعادت تولید می شود. نعمت علم و معلم با ارزشترین نعمتها، کاملترین نشانی رحم خدا، بارزترین نشانی محبت و دوستی و رحمت خدا نسبت به خلق و بندگانش. نعمت علم و معلم، کاملترین معلم نصیب ما شده، کاملترین علم هم نصیب ما شده. کاملترین علم قرآن، کاملترین معلم محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. این دو نعمت، نعمت علم و معلم، سبب هدایت می شوند و هدایت سبب رضایت صاحب نعمت می شود. کسی که برای ما دلسوزی کرده و معلم فرستاده. اگر ما هدایت بشیم، آرزوی الله تحقق پیدا کرده و خوشحال می شود و از رضایت الله سعادت تولید می شود در دنیا و آخرت. همه ما خواهان سعادتیم، پس باید الله رو شکر بکنیم. چون سعادت از هدایت تولید می شود و هادی و بشیر و نذیر برای ما الله فرستاده، پس شکر اول و آخر همش برمی گردد به خودش. الله ما الله پاکی هاست، الله ما الله زیبایی هاست. ان الله طیب لا یقبل الا طیبا. خدا پاک است، جز پاکی نمی پسندد و نمی پذیرد. الله ما الله زیبایی هاست. ان الله جمیل یحب الجمال. زشتی را نمی پسندد و نمی پذیرد، چون خودش خالق زیبایی هاست. الله ما الله مهربانی هاست. الله رحمت ها و شفقت ها و عاطفه های زیباست. خشونت را نمی پسندد، غلظت را نمی پسندد، سنگدلی را نمی پسندد و نمی پذیرد. لو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك
إنك لعلى خلق عظيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله مهربانی هاست، خالق دل هاست و دلها را با عاطفه های زیبا به هم پیوند می دهد و لذت می برد از چیزی که خودش خلق کرده. دل خودش آفریده، محبت در دل خودش آفریده و وقتی که دو برادر و دو خواهر مؤمن عاطفه های زیبا رو با همدیگر تبادل دارند، الله لذت میبرد از این منظره و از این صحنه. سوژه های زیبا، دوست داشتنی برای الله. امروز و امشب بهترین سوژه تبادل محبت و عاطفه هست و الله لذت میبرد از این همه عاطفه های دینی و خوب. رب اخ لک لم تلده امک انما المؤمنون اخوه. چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہی ہم وطن ہے، سارا جہان ہمارا. چین و عرب مال ماست، هندوستان مال ماست، مسلمان هر کجا که باشد هموطن ماست، سارا جهان همارا، کل جهان مال ماست. گر در یمنی چو با منی پیش منی، ور پیش منی چو بی منی در یمنی، من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من توام یا تو منی. چنین اللهی دوست داشتنی است، قابل تعظیم هست، قابل تشکر هست. قابل سپاسگزاری و قدرشناسی است. اگر از الله تشکر نکنیم از که باید تشکر بکنیم؟ چه کسی غیر از الله این همه برنامه‌های خوب برای بهینه ساختن زندگی ما برای ما قرار داده؟ مجریان خوب فرستاده که طرح‌های خوب را به خوبی پیاده بکنن. ما بعضی موقع اونقدر بیرحمیم که برای تربیت فرزندانمون هم برنامه نداریم. برامون مهم نیست که شکار چی بشه، ولی الله برای ما برنامه میریزه که ما چی بشیم، کی بشیم، فرجاممون چه بشه، خاتممون چه بشه. گناه بنده می کند، الله شرمسار است. الله خجالت می کشد از گناه بنده، ولی بنده خودش خجالت نمی کشه. روح و ریحان و جنت و نعیم. امشب نسیم خوشی می وزد، امشب ملتقى الاحباب است، اینجا ملتقى الاحباب است. بوی مکه و مدینه می آید، بوی عرفات و منا می آید، بوی رمضان می آید، بوی آسمانی می آید. از این مجلس بوی محمدی می آید، بوی خدایی می آید. این مجلس مجلس خدایی است، غیر از بنده خدا نمی تواند اینجا بیاید. از دیروز که افتخار نصیب شده در این مجلس قرار بگیریم،
تمامی جوارحمون بیمه شده، نه چشم حاضر گناه بکنه، نه گوش حاضر گناه بشنوه، نه زبان حاضر گناه بگوید، نه پا حاضر گناه برود، نه فکر حاضر که نادرست تصور کند، نه دل حاضر است که نادرست دوست بدارد. همه چیز طاهر شده. چقدر مردم خوبی داریم ما، حرف شنو، مؤدب، تابع، خستگی ناپذیر. آدم شرمنده میشه که اسم خودشو عالم بذاره و نتونه این همه محبت‌های بیرنگ و ریا را جواب بده. همش افاده و استفاده هست. بهترین کسان مفیدان و مستفیدانند. یا باید مفید باشی یا باید مستفید باشی، یا باید معلم باشی یا باید متعلم باشی، راه دیگر ندارید. کلما ازددت علما ازداد علمی به جهلی. هرچی علم بیشتر خوندم علمم به جهل خودم بیشتر شد. انسان بزرگی میگوید، محمد ابن ادریس شافعی رحمت الله علیه میگوید، کلما ازددت علما ازداد علمی به جهلی. به هر درجه علمی که برسید نباید دور از استفاده باشید، بازم باید استفاده ببرید. همیشه نباید فایده برسونید، باید استفاده هم ببرید تا تواضع در من و تو ایجاد بشه. اگه همیشه به من و تو گفتن معلم معلم معلم، فکر میکنیم کسی شدیم دیگه. فکر میکنیم که حالا سنمونم بالا رفته، نیاز نداریم که متعلم باشیم. زگهواره تا گور دانش بجوی، اطلب العلم من المهد الى اللحد. خدایا چقدر باید از تو تشکر بکنیم. شیخ عدنان درویش جمله رو گفت، المتحابون بجلال علی منابر من نور، من احب لله و ابغض لله و اعطى لله و منع لله فقد استکمل الایمان. در خاتمه صحبتش دست گذاشت رو دل ما، دست گذاشت رو نبض ما و این جمله رو گفت. این جمله مال خودش نبود، مال اون معلم بزرگ بود که به همه شما، ما و شما درس دادن. حتما باید به برادر و خواهر مسلمانت بگی انی احبکم فی الله. این جمله رو گفتن و صحبتشون رو خاتمه دادن. واقعا سرمایه هست. ما هم در جوابش میگیم لقد احبک الذی احببتنا فیه. اون کسی که تو ما را و شما ما را به خاطرش دوست می‌دارید، شما را دوست بدارد. در دوزخ اگر وصل تو در چنگ آید، ما را از حال بهشتیان ننگ آید. ور بی تو به صحرای بهشتم خوانند، صحرای بهشت بر دلم تنگ آید. ما فکر میکنیم که مکه و مدینه آدمو میسازه. زمین و زمان آدمو نمیسازه، قدسیت به همراه نمی آورد. به عقل پرداختن و به روح پرداختن و به علم پرداختن و به اخلاق پرداختن
هر کجا که باشید تو رو مقدس میکنه. شرط نیست که حتما در مکه باشید. همه که نمیتونن تو مکه سکونت بکنن و اگر بیشتر از 1 ماه تو مکه موندید و مدینه، هیبت مکه و مدینه تو دلت کم میشه. مکه و مدینه عادی میشه برات، مثل کوچه های زاهدان میشه و اینم دوباره مد نظر خدا و رسول خدا نیست. علمای بزرگ بعد از مدتی اقامت در مکه و مدینه میرفتن بیرون تا دوباره بر بگردن، دوباره اون حالت معنوی تولید بشه، تا مکه و مدینه عادی نشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أكثر عملا لا أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. انسان‌هایی که خوب حرف میزنن خیلی زیادن، اما انسان‌هایی که حرف خوب میزنن کمترن. اما انسان‌هایی که عمل خوب میکنن باز کمترن. اما انسان‌هایی که عمل خوب بعد از پیاده کردن در خود به دیگران میرسانن دیگه انگشت شمارن. شما میخواید خوب حرف بزنید یا حرف خوب بزنید؟ اصلاً با خوب حرف زدن و حرف خوب زدن جامعه درست میشه؟ حرف خوب زدن هم توفیق لازم ندارد، تا چه برسد خوب حرف زدن. برای حرف خوب زدن توفیق لازم نیست. و یقولوا تسمع لقولهم اذا رأیتهم تعجبك اجسامهم و یقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسنده. منافقین هم حرفای خوب و جذاب میزنن، گیرا. ولی قرآن تعبیرش خیلی دقیقه، میگه كأنهم خشب مسنده، مثل یک تختی است، چوبی است بی روح که تکیه داده شده به یک چیزی. اما عمل خوب انجام دادن توفیق میخواد، حرف خوب زدن توفیق نمیخواد، گرچه توفیق هم میخواد. اگر توفیق نبود حرف بد میزدیم، اون دیگه وحشتناکتر بود. پس چیزی که ما لازم داریم، و وقتی میگم ما یعنی کل مجموعه، عمل خوب هست. همیشه حرف خوب میشنویم ولی چون تلاش برای عمل خوب نیست، در نتیجه احساس پوچی میکنیم با اون همه شعارهای خوب و زیبا، با اون همه حرفهای خوب و زیبا، با اون همه استدلالهای خوب و زیبا. امروز چقدر زیادن اونهایی که حرف خوب میزنن و چقدر کمن اونهایی که عمل خوب میکنن و چقدر کمترن اونهایی که برای خوبی و هدایت مردم تلاش میکنن. روز امیرالمؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه طواف خانه خدا میکرد. در طواف پیرمردی را شنید که میگوید اللهم اجعلنی من القلیل، اللهم اجعلنی من القلیل، اللهم اجعلنی من القلیل، اللهم اجعلنی من القلیل، و طواف میکند. بازوش گرفت، گوشی کشید، گفت که یا هذا، این چه دعایی است که اینجا میکنید؟ تو این جایگاه را نمیشناسید، کجا هستید؟ این چه دعایی میکنید؟ مرا از جمله اندکان قرار بده. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الاخرة حسنة و قنا عذاب النار. همچین دعاهایی اینجا بکن. این چه دعایی که میگه خدای من از جمله اندکان قرار بده؟ یه نگاه تند و تیزی بهش کرد، گفت که
مگر شما این آیه رو نخوندید، نشنیدید؟ گفت کدوم آیه؟ گفت اعملوا آل داوود شکرا و قلیل من عبادی الشکور. ای خاندان داوود علیه السلام، شکر پروردگار به جا بیاورید، گرچه بندگان شکر گزار واقعی اندکن، قلیلن. من دعا میکنم خدایا منو از جمله اون شکر گزاران واقعی اندک قرار بده. یک دفعه متوجه شد که این دعا چقدر پرمغزه و چقدر پرمحتواست. دست زد پشت کمرش، گفت ادامه بده، ادامه بده. اگر 7 بار طواف خانه خدا بکنید، فقط همین دعا بکنید و خدا همین دعاتو قبول بکنه و تو رو از اندکان شکرگزار قرار بده، تو برد کردی. تبارک الذی بیده الملک و هو علی کل شیء قدیر. تبارک، کسی که خیر و برکتش زیاده. چه کسی خیر و برکتش زیاده و از همه طرف سرازیره؟ کی میتواند باشد غیر از الله رب العزت و الجلال؟ خیر و برکتش از همه طرف سرازیره. و ما بکن من نعمت فمن الله. هر نعمتی یک خیر و برکتی است. نعمت نمیتواند نقمت باشد مگر اینکه نیت انسان خدایی نباشد. نعمت رو تبدیل به نقمت میکند. اگر نه خاصیت نعمت اینه که برکت تولید کند، اینه که اطمینان تولید کند، اینه که آرامش تولید کند، اینه که سعادت تولید کند. هیچ نعمتی که خدا برای بندگانش حلال کرده نمیتواند مضر باشد مگر زمانی که نیت انسان خدایی نباشد و استفاده از نعمت درست در مسیر اهداف خدایی از اون نعمت نباشد. اونجا نعمت مضر می شود و مضر بودن نعمت و تبدیل نعمت از رحمت و شفقت و برکت به ضرر نیت خود انسانه و عمل خود انسانه. ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. قحطی در بر و بحر آشکار شده، فریاد میزند، داد میزند، به اوج رسیده به خاطر کسب دست بندگان خدا، به خاطر اعمال ما، به خاطر دوری ما از الله، به خاطر پایمال کردن اهداف خدا در نعمتها. امشب چه شبیه؟ امشب شب وصاله. عاشق و معشوق به هم رسیدن. خیلی جالبه که رابط عاشق و معشوقی که من و تو باشیم اللهه. یعنی الله من و تو رو به هم رسونده و خودش داره لذت میبره که 2 نفر رو به هم رسوندن و همدیگر رو بو میکنن، تبسم میزنن. تبسم که فی وجه اخیک صدقه. تو آغوش میگیرن و خودش داره تماشا میکنه، نظاره‌گره. امشب الله تبارک و تعالی شما را به رخ ملائکه‌اش میکشه، شما را به رخ فرشتگانش میکشد. اونها که شهوت ندارن. اگر این گل زیباست زرنگی نیست، چون خدا زیبا خلقش کرده. اگر فرشته پاک از گناه نمی کند انگیزه گناه ندارد. فجورها و تقواها، هم سرشت پاکی و خوبی داریم و خیر داریم و هم سرشت ناپاکی و بدی. فقط این تلاش و جهد و جهاده که انسان میتواند پاکی را غالب کند و نفس اماره و لوامه را تبدیل به مطمئنه کند. هر انسانی میتواند اماره باشد،
اما ابرئ نفسی ان النفس لاماره بالسوء. یکی از بزرگترین مردان اخلاق و تربیت میگوید یوسف کامل هیت لک قال معاذ الله. جمال کمال، کمال یوسف مانع شد که جمال یوسف به یوسف خیانت کند. این شخص میگوید و ما ابرئ نفسی، من نفسمو تبرئه نمی کنم. نفس انسان اماره به سوست. لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه. با تلاش نفس لوامه و نفس اماره تبدیل به نفس مطمئنه می شود. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه. هم تو از خدا راضی هستی، هم خدا از تو راضی هست. اوج سعادته که تو از الله راضی باشی، الله از تو راضی باشد. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اگر داخل عباد خدا شدید داخل بهشت شدید. و ادخلنا فی رحمتک کاملتر از ادخلنا فی جنتک است. بهشت مخلوق خداست، اما رحمت خدا صفت ذاتی خداست. اگر داخل رحمت خدا شدید دیگه بیرون نمی آیید. از خدا بخواهیم که ما را داخل رحمت کند. از بهشت کامل تره. ادخلنا فی رحمتک. اگر الله یارن هیچ غم نین، اگر دشمن هزارن هیچ غم نین. و هو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت. از مرگ نفرت دارید؟ از مرگ میترسید؟ از مرگ بدتون میاد؟ با مرگ حیاتتون رو از دست میدهید؟ اینا تصورات منفی درباره مرگه. از مرگ فرار میکنید چون فکر میکنید خوشبختی از شما میگیرد، ولی الله چیزی دیگر میگوید درباره مرگ. میگه هر کسی میخواد حیات داشته باشد باید به طرف مرگ بره. محاله که حیات انسان حیات باشد و از زنده بودنش زندگی تولید کند مگر زمانی که در حیاتش به فکر مرگ باشد. به همین منظور موت و قبل از حیات آورده. زمانی حیات مال ماست در دنیا که به فکر مرگ باشیم. پس این مرگ خوش است، منفور نیست، بد نیست. الله میگه خوشه. الله میگه یاد مرگ ایمان و صیقل میدهد، ظلم رو کم میکند، تقوا را بالا میبرد، هدایت رو کامل میکند، عدالت رو به اوج میرساند، کوتاهی و تقصیر رو از بین میبرد. تذکروا دائما هادم اللذات او هاضم اللذات. اینی نهیتکم عن زیارت القبور الا و زوروها فانها تذکرکم الاخره. سال گذشته در کشور خودمون 26,000 نفر با تصادف مردن. شاید فرصت توبه هم براشون پیش نیامده. مرگ ناگهانی یکی از خطرناکترین مرگ هاست و یکی از علامات قیامته. مرگ ناگهانی و مفاجئ فرصت توبه به انسان نمیدهد. اما اینم بگم که دعای خیر بفرمایید. دیروز یکی از دوستانی که عاشق دیدار شما بود با ماشینش از بندر بوشهر از روستای اخند نزدیک بندر اصلویه با تعدادی از دوستان عاشق که به دیدار معشوق می شتافتند در نرسیده به بم ماشین چپ می کنند و به لقاء الله می پیوندند. الان جاش اینجا خالیه، تو سرخانه بم هست. انما الاعمال بالنیات و انما لکل امرئ ما نوی.
فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله و من كانت هجرته لدنیا یصیبها او امرأة ینکحها فهجرته الى ما هاجر الیه. میگه کسی هجرت به خاطر رسیدن به دنیا بکند یا اینکه با زنی ازدواج کند، ثواب هجرتش همانه. کسی که خاطر خدا هجرت بکند تو راه مرد، این از مردنش پشیمانه. من گفتم تا این عاشق رو بشناسید و شایستش این بود که جنازش بیارن اینجا، نماز جنازه این جمع 50-100 هزار نفری روش نماز بخورن، خواهر و برادر عاشقش. بعد تشییع میشد دوستان بوشهر. دو سه تا از دوستانش هم زخمی شدن اونجا هستن، ولی من فکر نمی کنم که این عزیزمون از چنین مرگی دلخوره. تقدیر و سرنوشتش این بود که به طرف خدا حرکت بکنه، به جایی که گفتن ایمان افزایش پیدا میکنه، فیوزات الهی میباره، به اونجا داره حرکت میکنه. لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. لیبلوکم ایکم احسن عملا. من زیاد اطاله نمی کنم بعد از این، فقط رؤوس اقلام میگویم. لیبلوکم ایکم احسن عملا. در اسلام عمل مطرح نیست، در اسلام احسن العمل مطرحه. چیزی که الله از ما خواسته احسن العمله. احسن العمل چی ویژگی دارد؟ چند تا صفت دارد احسن العمل؟ میتونید بشمارید، حفظ کنید. من تکرار میکنم که بشماری و حفظ کنید. خداوند دنیا رو و مرگ و زندگی در دنیا قرار داده که ما را آزمایش کند، ابتلا کند، امتحان کند با عمل، احسن العمل. چیزی که الله از ما طلبیده احسن العمله. احسن العمل چه صفتها و ویژگی هایی دارد تا ما به عمل دیگه نچسبیم، فکر میکنیم احسن العمل داریم انجام میدیم، به احسن العمل بچسبیم. جا داره من تشکر بکنم از دولت جمهوری اسلامی عزیزمان، واقعا جای تشکر داره. بعد از انقلاب یک انقلاب معنوی در جامعه اهل سنت هم به وجود آمده. واقعا انقلاب به وجود آمده. شیخ عزیزمون گفت قبل از من ما چنین جلساتی در سوریه نمیتوانیم داشته باشیم. این چیزیه که واقعا براش جالب بوده، این جمع معنوی، این جلسه باشکوه. دولت هم باید از ما تشکر بکنه، چون بیشترین شعار دولت جمهوری اسلامی هم اهل سنت دارم پیاده میکنن. این شعاره. دولت ما میگه جمهوری اسلامی، ما میگیم اون شعار تو رو ما عملی میکنیم. ما داریم شعار نظام جمهوری اسلامی رو عملی میکنیم و چه زیباست که مهمانایی ارزشمند از بیرون داریم که این خبرهای خوش رو ببرن به برادرانشون که دولت جمهوری اسلامی اجازه دارد، میدهد، حمایت میکند که چنین برنامه‌های باشکوه اسلامی برگزار بشود. یک خبر خیلی خوش، جناب فلان اطلاع رسیده که جنازه مذکور دارن به زاهدان می آورن. الارواح جنود مجنده. ارتباط بین ارواح تا اینجا تشییع شود حقش بود، واقعا حقش بود. اگر حاجی در مکه فوت کرد باید تو مسجد الحرام نماز روش بخوانه. این نشانه این که مخلص بوده.
حداقل 10,000 تا عالم و طالب علم و حافظ قرآن و دوستدار علم، حالا دوستداران بمانن، تو این جمع حداقل 10,000 عالم و داعی و متفکر اسلامی و حفاظ قرآن و شخصیت های بزرگ وجود دارن. یک انسانی از روستای بوشهر سعادت پیدا میکنه که بعضی آدم موقع میمیره کسی نیست، تو بلندگو صدا میزنن مردم بیایید که کسی فوت کرده. مردم رفتن صبح زود بازار، کسی بر نمیکرده. احسن العمل 7 صفت دارد. عمل انسان احسن العمل نمی شود مگر این که 7 صفت داشته باشد. اخلاص، خدا نگاهی به غیر احسن العمل نمی کند، حتما باید احسن العمل باشد تا خدا بهش نگاه بکند، تا الله بهش نظر بکنه، وگرنه نگاه نمی کند. اولین صفت احسن العمل اخلاص. و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. اخلاص برای چیه؟ برای ربانی ساختن عمل، از نمایش و همایش و ریا و خودبینی و خودخواهی و تکبر در آوردن و صفت تواضع و ربانی به عمل دادن. و تا عمل ربانی نباشد برکت تولید نمی شود. یک شبی از شبها از مراسم بر می گشتم به بندر عباس، دوباره پشت یک تریلی دیدم 2 جمله زیبا. تو این 16 سالی که من از بیرون برگشتم تو ایران دارم میچرخم، 2 جمله زیبا ساعت 1 شب پشت همین ماشین های بزرگ دیدم. یکی از شبها بر میگشتم نوشته بود رو همین شلگیر ماشین: دوست بدار شاید فردایی نباشد. یکی از شبها بر میگشتم نوشته بود که ای کاش چهره ها دلها بودن. ای کاش چهره ها دلها بودن، یا ببخشید ای کاش دلها چهره ها بودن. این صحیحشه. کاش که دلها هم مثل چهره ها میتونستیم ببینیم که چطوریه. به من سلام میکنه، لبخند میزنه، تو دلش خدا میدونه چیه. اخلاص یعنی چهره و دل رو یک نواخت کردن و انسان رو از نفاق و ریا دور کردن و ذم و مدح رو یک نواخت کردن. چه تعریفش بکنن مغرور نمیشه، چه تنقیصش بکنن و تحقیرش بکنن بازم همونه. اولین صفت احسن العمل اخلاصه. دومین صفت احسن العمل علمه. اعمال ما باید اخلاص داشته باشه و اعمال ما باید علم داشته باشه. علم برای چی چیز عمل لازمه؟ برای عالمانه کردن عمل. اگر علم نباشد عمل ما جاهلانه است و جهل در عمل تاریکی تولید می کند. این همه بدعتی که به وجود آمده نمیتونیم جمعش بکنیم. الان از هر طرف نگاه بکنید بدعت وارد شده. ترکتکم علی المحجة البیضاء لیلها کنهارها لا یزیغ عنها الا هالک الیوم اکملت لکم دینکم. دین کامل شده، نیاز به بدعت نداره، سلیقه شخصی لازم نیست. زمانی که ما اعمالمان را عالمانه بکنیم از بدعت و جهل نجات پیدا کردیم. چیزهای ساختگی از پیش خودمان دیگه درست نمی کنیم، به دین بچسبانیم. امام مالک رحمت الله علیه میفرمایند حدیث در مدینه یک وجبه، همین حدیث میره تا خراسان برمیگرده 1 متر میشه. هر کسی یه چیزی بهش میچسبونه. از خودمون درست نکنیم، بر بگردیم به کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. و علم و عمل، ببخشید، و علم 2 قسمت است. جناب مهندس فروزنده اگه اشتباه نکنم، فروزش خیلی خوشم آمد از صحبتهاش. این تفکر اسلامی بیان کرد. اسلام 3 قسمته، پس 3 تخصص میخوایم. یکی بدن متخصص برای بدنمون میخوایم، یکی فکر متخصص برای فکرمون میخوایم،
یکی روح متخصص برای روحمون میخوایم، 3 تا پزشک میخوایم. یک کنگره ملی پژوهش مبتنی بر جامعه بود در اردبیل 1 ماه پیش. بیش از 300 تا کارشناس از داخل و بیرون آمده بودن. نمایندگان ایرانیان مقیم آمریکا هم آمده بود. یه نیم ساعتی صحبت کرد. این آقا میگفت فقط در آمریکا بیش از 6000 متفکر ایرانی وجود داره که همشون در پست‌های بالای علمی و کارشناسی هستن و در اساتید دانشگاه هستن، پزشکان هستن، متخصصین هستن. و میگفت دولت غرب و آمریکا و اروپا بهترین مهاجرینی که دوست می‌دارن ایرانی ها هستن، چون همشون مراکز علمی بزرگ اروپا و غرب رو میچرخونن. امروز اگر که صحبت از عولمه و جهانی شدن هست، چون آمریکا و غرب متفکرین مصر و ایران و جهان اسلام رو همه جمع کرده تو خودش. و این دوستمون میگفت که اگر زمینه فراهم بشه حتی نظر اقتصادی که این مهاجرینی که در غرب اروپا هستن سالی 1 ماه بیان کشورشون، هر کدوم $10,000 بیارن، سالی 1 میلیون نفر بیان، 1,010,000 چقدر میشه که بیان تو کشورشون خرج بکنن؟ چه اقتصاد بالایی میشود و چه سرمایه‌ای میاد وارد مملکت میشود. مهاجر بودن رفتن اونجا. من یه دوستی سراغ دارم از اطراف لارستان، چند مدت پیش شیراز بود، میگفت از برکت همین هجرت 3 تا پسر دارم 3 تا دختر. 2 تا پسرام دکترای شیمی از آمریکا دارن. دکترای شیمی خیلی کمیابه. و 1 پسرم دکترای ژنتیک داره، رشته سختیه. چیزی که شیخ گفت لو کان العلم منوطا بالثریا لتناوله رجال من فارس او کما قال صلی الله علیه وسلم درسته. یک نکته در رابطه با علم شرعی بگم. چند مدت پیش خواندم که متفکر بزرگ احمد دیدات، شیخ احمد دیدات به رحمت خدا رفته. شیخ احمد دیدات میشناختید؟ شیخ احمد دیدات کسی بود که مناظره میکرد بین قرآن و انجیل و تلمود. واتیکانو به مناظره تلویزیونی و ماهواره‌ای میطلبید. زمان قدیم کسی بدگویی قرآن نمی کرد. قدیم هم کسی بدگویی صحابه نمی کرد. شاید خیلی نیاز نبود که زیاد متخصص باشیم، ولی الان دشمنان ما در غرب خیلی باهوش و زیرک و عالمن، خصوصا مستشرقین. پس ما باید به قرآن بپردازیم، به اعجاز قرآن، به تفسیر قرآن، به معنای قرآن، به مسائل قرآن باید بپردازیم تا بتونیم جواب بدیم. تنها حافظ قرآنی که مثل ضبط صوت قرآن بخونه و خودش ندونه چی داره میخونه، امت اسلامی نیاز نداره، چون نوار قرآن هست. و باید سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم بخوانیم و سیرت خلفا و صحابه بخوانیم تا بتوانیم جواب بدهیم، تا بتوانیم از شخصیت هامون دفاع بکنیم. چهره هاشون تاریک نشان میدهن. باید جوانای ما، دانشگاهی های ما حتما بدانن دروسی در سیرت و تاریخ خلفا و شخصیت های بزرگ جهان اسلام، شخصیت های صدر اسلام بدانن تا بتوانن اون چهره ها را اونطوری که خدا گفته رضی الله عنهم و رضوا عنه لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. صفت سوم عمل توبه. هر عملی باید توبه درش باشه. توبه برای پاک کردن علم عمله. اگر عمل توبه نداشته باشد عمل ناپاک می شود، مثل آفتی به جانش می افتد و خوره می خوردش. توبه هر چندگاه بلکه همیشه عمل پاک می کنه که عمل پاک طاهر بشود. توبه لازمه برای پاک کردن عمل. حتی بعد از هر نماز سنت این است که 3 بار بگویید استغفر الله استغفر الله استغفر، نه از نماز خوندن بگویید استغفر الله، از نقصی که در نماز بوده
که شاید نمازت قبول نشه. شکر، صفت چهارم احسن العمل، شکر در عمل باید باشد. لئن شکرتم لازیدنکم. هر عملی که شکر نداشته باشد مبتور می شود. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. صفت پنجم احسن العمل توکل. اونهایی که میخوان کارهای بزرگ و اعمال بزرگ انجام بدن باید توکلشون به خدا باشد. توکل برای چیه؟ شکر برای برکت تولید کردن، توکل برای تضمین کردن. و من یتوکل علی الله فهو حسبه. دو تا دیگه مونده تمامه. توکل برای تضمین عمل. یک زمانی نماز خوندن توکل نمیخواست، ریش گذاشتن توکل نمیخواست، اما الان اگه تحریش هم داشته باشید توکل لازم دارید. نماز 5 وقت هم بخونید بازم توکل لازم دارید، زیر نظر میرید. الان دیگه حتی چیزهای کوچک کوچک دینی هم توکل لازم دارید، تا چه برسه به چیزهای بزرگ مثل جهاد، مثل انفاق کردن از این که بترسید فقیر بشید. ما نقص مال من صدقه. و ششمین صفت احسن العمل صبره. عمل کار یک روز و 2 روز نیست. و اعبد ربک حتی یأتیک الیقین. تا دم مرگ باید تلاش بکنید. صبر 3 تا صبر. صبر بر طاعت خدا، هر روز باید صبر کنید، هر شب باید صبر کنید، هر سال باید صبر کنید. و صبر از معصیت خدا و صبر بر امتحان و ابتلا و سختی های زندگی و راه دعوت. و 7مین صفت احسن العمل و آخریش دعا. هر عملی که در اون دعا هست اون پذیرفته می شود. قبل از عمل باید از خداوند احسن العمل بطلبیم، بعد از عملم باید از خداوند قبول احسن العمل را بطلبیم. جا داره تشکر بکنم از انتظامات این جوانای جام برکف که علما رو امیدوار میکنن. باور بکنید من میدونم که این خیمه ها و این فرش ها و این همه تدارکاتی که صورت گرفته از برکت نیروی جوان گوش به حرف علماست. یعنی شما علمای بزرگتون رو سرفراز کردید، علما رو امیدوار کردید که هستید. خدا از شما تشکر کرده. این همه زحمت کشیدید، این همه برنامه خوب ارائه شد، ثوابش مال شما انتظاماته. جزاکم الله خیر. التماس دعای خیر از همه شما دارم. این حق منه که برای منم دعا بکنید. همجور که شیخ گفت حق ماست، باید برای همدیگر دعا بکنیم. ما برای شما دعا میکنیم. خداوند ما و شما همه را خاتمه بخیر بگرداند، هدایت کامل نصیب بفرماید، از روسیاهی دنیا و آخرت نجات بدهد، علم نافع و مفید، ایمان کامل، روزی حلال، عمل صالح مقبول و زیارت حرمین شریفین قبل از مرگ. ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنكونن من الخاسرین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. ای واهب العطایا، ای خالق البرایا، ای واهب العطایا، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد. ای خالق البرایا، ای واهب العطایا، ای خالق البرایا، ای واهب العطایا، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد، ما را نصیب گردان فضل و نوال احمد. بوی قمیص یوسف درمان چشم یعقوب، بوی قمیص یوسف درمان چشم یعقوب، چشمان کور ما را دارو جمال احمد، چشمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تنام العشق فيكم واشتياقي أعدني باللقاء يا حبيبي ببابك سيدي كان التلاقي فهل لي عودة بين الغيوب تنام العشق فيكم واشتياقي أعدني باللقاء يا حبيبي ببابك سيدي كان التلاقي فهل لي عودة بين الغيوب وهل لي زورة قبل المنايا وهل لي دعوة هل من نصيبي بمدح جمالكم زين السجايا حظينا بالأزاهر والطيوب وبتنا في هوى خير البرايا فما أزكاه من ريح رطيب رسول الله يا كنز العطايا ويا روح المسافر في الدروب تنام العشق فيكم واشتياقي أعدني باللقاء يا حبيبي ببابك سيدي كان التلاقي فهل لي عودة بين الغيوب ملكتم روحنا وحشى الحنايا فما بغيتم رمق القريب وحبك يا أبا الأيتام سوقيا نعيش بها مع النهي العصيب حنانك يا أبا الزهراء جدي وكل شافعا يوم الخطوب وجد لي سيدي بكريم وصل وعدني باللقاء يا حبيبي تنام العشق فيكم واشتياقي أعدني باللقاء يا حبيبي ببابك سيدي كان التلاقي فهل لي عودة بين الغيوب تناهى العشق فيكم واشتياقي فاعدني باللقاء يا حبيبي ببابك سيدي كان التلاقي فهل لي عودة بين الغيوب
در نتیجه نعمت‌هایی برای بندگانش تجویز کرده که با استفاده از این نعمت‌ها خودشونو ترقی و رشد و تعالی و پیشرفت و توانمند بسازند و بعد خداوند از رشد و پیشرفت و توسعه بندگانش لذت ببرد و خوشحال بشود. اینا خاصیت‌های نعمت‌های خداست، هم مادیش و هم معنویش، بدون استثناء. همه نعمت‌های خداوند برای ما و شما بندگان خداست. نیازی نیست سرمون رو به اون طرف و این طرف بچرخونیم. آیا منظور خدا غیر از من و تو هستیم؟ نه، شما هستید. مثل این که خدا میگه من با تو ام. چرا اون طرف نگاه بکنید؟ تو مورد توجه منید، من با تو ام، به من نگاه کن. پس همه نعمتهای خدا برای ما و شماست، ولی چارپایان نیست. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا تو نانی به کفاری. منظور از نان این نانی که از گندم درست میکنن و جو و ذرت نیست، تا تو ارزشی پیدا بکنید، تا تو توسعه پیدا بکنید، تا تو توانمند بشید، تا تو رشد بکنید، تا تو زنده باشید و زندگی بکنید. و ما بکم من نعمت فمن الله، هرچه نعمت در شما هست از جانب الله. منشأ نعمت الله، منتهای نعمت شما. و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، تنوع در نعمتها و هر نعمتی یه شکر خاص خودشو داره. نماز یه تشکر خاص خودش داره، روزه یه شکر خاص خودش داره. نعمتهای مادی و معنوی هر کدوم یه شکر خاص خودش داره. همونطوری که خداوند ما رو با نعمتها یا با نعمتها داره خودش رو متوجه ما میکنه، یه توجه خاصی به ما میکنه، ما هم با شکر نعمتها باید به خداوند همون توجهی که خدا به ما کرده بکنیم، وگرنه ما کفران نعمت کردیم و ناسپاس شدیم. بعد از اون دیگه انتظار نداشته باشیم که خداوند توجه ویژه به ما بکنه، چون که لئن کفرتم ان عذابی لشدید لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. پس خداوند به ما توجه کرده با نعمتها. کاملترین توجه خداوند به بندگانش نعمت هدایت هست. الرحمن علم القرآن، بارزترین نشانه رحم خدا نعمتی است مهدا به بندگانش و اون هم قرآن. الرحمن علم القرآن ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. قرآن کتابی است هدایتگر به بهترین راههای زندگی. هر راه خوبی برای زندگی خوب وجود دارد، قرآن به اون راه راهنمایی می‌کند. دوستان اگه لطف کنن اینجا حسیر و فرش فکر می‌کنم هست. نشستن روی فرش یه تشکر از صاحب خانه است، چون فرش رو برای شما
این خلم پر میشه، برای سخنرانم بهتره. جزاکم الله خیر. البته اجباری نیست، بالاخره حالا یه خواهشه. بله اجباری نیست. پس همه نعمت‌های خدا برای ما و شماست. آیا ما آماده هستیم برای پذیرش نعمت‌ها؟ یک سوال هست. پس همه نعمت‌های خداوند خوب هستند، چون خداوند خوبه. همه نعمت‌های خداوند مفیده، چون خداوند همیشه دید مثبت نسبت به بندگانش داره. همه نعمت‌های خداوند توان آفرین است، چون خداوند بندگانش را دوست دارد. خداوند که دوست ندارد و خوشحال نمی شود بندگانش دست و پا چلاق باشند، جاهل و کودن و نفهم و احمق و بیشعور باشند. خداوند دوست دارد بندگانش با کلاس باشند. کلاس رقصیدن نیست، کلاس شراب خوردن نیست، کلاس لباس پوشیدن تنها نیست، کلاس عالم شدنه، عالم به امور دین و عالم به امور دنیا. کلاس با اخلاق شدنه، محترم شدنه، آبرومند شدنه، سالم شدنه. اینا کلاسه. خداوند خیلی با کلاسه و دوست داره که بندگانش هم با کلاس باشن، بندگانش هم محترم باشن، بندگانش هم عالم و حکیم و کریم و سخی و غنی باشن. همه نعمت‌های خداوند برای ما و شماست. سوال اینجاست، آیا ما آماده هستیم برای پذیرش نعمت‌های خدا؟ هممون آماده هستیم؟ در خودمون پذیرش رو به وجود بیاریم. اول با ارزشترین نعمت‌ها رو بپذیریم و ارج بنهیم. اولین چیزی که خودمون و خانواده‌مون رو باید آماده بکنیم برای پذیرشش قرآن و سنت هست. قرآن، علم، این نعمت رو باید از خدا بپذیریم. در خودمون پذیرش به وجود بیاریم. من اگه با تأخیر آمدم اینجا، از ساعت 7:30 تا 9:30 در خدمت خواهرای بزرگوار و محترم شما بودیم تو سالن مکتب خانه. بسیار جلسه مبارکی بود و این جلسه به خاطر تشکر از 2 حافظ خواهر شهر شما بود. جشن حافظی 2 خواهر حافظ قرآن شده، کل قرآن. یعنی 2 سرمایه به جامعه شما اضافه شده. 2 حافظ در آمار و ارقام شهر شما رقم خورده، اونم 2 حافظ دختر که قطعا خیرات و برکاتشون به کل روستای شما میرسد. پس خودمون رو آماده بکنیم برای پذیرش نعمت‌های خدا. همه نعمت‌های خدا برای ما و شماست. طرف خداوند ما و شما هستیم. اگر تو روتو برگردوندید، توجه خدا را با بی‌توجهی جواب دادید،
دیگه گله نکن. یه روزی تو هم گذرت، نیازت به خدا میفته، شاید به من و امثال من و دوست و رفیق نیفته. امروز اگر بی نیازی از خدا در طول زندگیت، چه در دنیا، چه در جوانی، چه در پیری، چه هنگام مردن، چه در عالم برزخ، چه در دشت محشر، چه در آخرت، یه جای نیازت بالاخره به این ذات میفته. محال است که نیازت نیفته. پس وقتی خداوند به تو توجه میکنه تو بی توجه نباش، تو روتو بر نگردان. انا عند ظن عبدی بی. تو این حدیث قدسی خداوند چی میفرمایند؟ میگه به من گمان خوب داشته باش، هیچ خطری و هیچ آفتی و هیچ بلایی و هیچ مصیبتی و هیچ بی‌آبرویی از طرف من به تو نمیرسه. به من اعتماد کن، خدا میگه به من گمان خوب ببر، دیدت نسبت به من مثبت کن. من دید مثبت به تو دارم، من با برنامه‌های خوب به طرف تو آمدم، رو تو بر نگردان. شاید به خیلی ها اعتماد نکنی ولی به من میگه اعتماد کن. همه نعمت‌های خدا برای شماست. در درگاه ما دل را یک دله کن، آنچه غیر از ماست آن را یله کن، رها کن. یک صبح به اخلاص بیا بر در ما، گر کار تو بر نیامد آنگه گله کن. و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. وقتی انسان خدایی میشه، به نعمتهای خدا و خدا توجه میکنه، اینطوری میشه و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. دیگه خدا کاراتو انجام میده، خدا کاراتو انجام میده و خداوند تو رو انتخاب میکنه برای انجام کارهاش. ان تنصر الله ینصرکم ان الله یدافع عن الذین آمنوا. خداوند دفاع میکنه از کسانی که ایمان آوردن. ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. چی میشه؟ ایمان آوردن به خدا یعنی توجه به خدا کردن، همینطوری که خدا به تو توجه کرد. خدا به همه انسان توجه کرده و پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم هم به همه انسانها و انسانیت و بشریت توجه کرده، نه تنها به عربها توجه کرده. کسی فکر نکنه پیامبر صلی الله علیه وسلم به عربها توجه کرده. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. به بلال توجه کرد رضی الله عنه، به سلمان توجه کرد رضی الله عنه. از برکت توجه خداگونه پیامبرش صلی الله علیه وسلم امروز ما چنین جلسه خدایی و نبوی داریم. من و تو مطلوب و منظور و مقصود خدا هستیم. غیر از این درباره خدا فکر نکن. نگو خدا منو دوست نداره، کفره. نگو خدا خاطر من نمیخواد، کفره. نگو خدا به من توجه نمیکنه، کفره. تو خودت به خودت توجه نکردی، تو خودت به خدا توجه نکردی. یک سیاه پوست زنگی حبشی که برده بود
مثل یک کالایی تو بازار خرید و فروش میشد، مؤذن رسول الله میشود صلی الله علیه وسلم. که حضرت عمر رضی الله عنه غبطی میخوره، میگه من مشغول خلافت و فلان و اینا نبودم، میرفتم شغل مؤذنی رو انتخاب میکردم، چون پیامبر صلی الله علیه وسلم فرموده مؤذنین روز قیامت یک گز گردنشون بلندتره، به خاطر که صدای توحید و ندای توحید رو بلند کردن تو دنیا. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. این توجه خدا به همه بندگانشه. هر کسی بخواد خدا بهش توجه بکنه، هر کسی روشو بر نگردونه، این مورد توجه خداست. شما فکر میکنی هر کسی چشم داره میبینه؟ نه، باید بخوای تا ببینی. نه هر کسی چشم داره میبینه. شما فکر میکنید چون هر کسی چشم داره باید همه خوبی میبینه؟ نه، باید بخواد خوبی ببینه، عاشق خوبی باشه تا خوبی ببینه. شما فکر میکنید هر کسی که چشمش بازه خوبی و بدی هر دوتا رو میبینه ولی خودش دوست داره خوبی میبینه، این بدی هم داره میبینه؟ نه، بدی رو میبینه اما نمیپسنده، از بدی خوبی میبینه، خوبی تولید میکنه. آدم همه چی میبینه. کافی نیست که چشمت باز باشه و خورشیدم بتابه. خیلی ها هستن هنگام تابش خورشید در وقت درخشندگی خورشید بازم نمیبینن. وجود نور کافی نیست، وجود چشمم کافی نیست. باید فکری و دلی باشد که با وجود نور بخواهد که نور ببیند، عاشق نور باشد، عاشق روشنایی باشد. چراغ اینجا هست، من چشمم ببندم، آیا این نور به درد من میخورد؟ باید چشمو باز کرد. قرآن هست ولی من توجه نمی کنم، قرآن به درد من نمیخوره با وجودی که قرآن روی زمین هست. همینطوری که وقتی نور باشه من چشمم ببندم، نور به درد من نمیخوره. من باید بخوام از این نور بینایی. نور هست، میخوام چهره مبارک شما رو ببینم، لذت ببرم. این دیگه خیلی طبیعیه. الان چشمم ببندم، نیازی نیست چراغا رو خاموش کنید، کافیه چشمم ببندم، اصلا نیاز به چراغ خاموش کردن نیست. ولی اونایی که میخوان ببینن میبینن. اگر دنیا پر از تاریکی باشه، یه شمعی هم باشه، یه چوب کبریت هم باشه، دنبال همون روشنایی هستن. طبعشون طبع زنبور عسله. اگر دنیا پر از نجاست باشه، یه شاخه گلی باشه، همون یکی رو انتخاب میکنه. مگس طبع نیستن. اونهایی که دنبال معصیت خدا، بندگان خدا دنبال معصیت خدا، طبع مگس دارن. طبع مگس. آیا انسان دوست داره بهش بگن مگس؟ باور که به اون توهین میشه. مگس هم مخلوق خداست. مگس اگه دنیا پر از سبزی و چمن و گل و گلشن باشه، یه نجاست باشه رو همون نجاست می‌نشینه. به خاطر اینم مگس همیشه منفوره. قیفاف خریدن، توری زدن، اونم که دستشو میگیرن چیه؟ پشکش چیه؟ پسر از یه طرف، دختر از یه طرف، پدر از یه طرف، پدر بزرگ از یه طرف، مادر بزرگ از یه طرف، همه دنبال این که مگس رو از خانه بیرون کنن.
حالا وقتی مگس پسر آدم باشه، وقتی مگس پدر آدم باشه، معذرت میخوام گل به روی شما، وقتی مگس خواهر و برادر آدم باشه، چطوری میخواید بیرونشون کنید؟ اون مگس رو نجاست مینشینه، این مگس ها رو نجاست های دیگر مینشینن. یک جوان مسلمان اسمش محمده، مثال میگه فقط آبجو کار میکنه، در آمده با پول حلال که نمیشه زن گرفت، پول حلال جمع نمیشه، چیزی که کار کن آبجو و تریاک و سیگار، همین کارو بکنیم، آبجو بیاریم. پس باید به نعمتهای خدا توجه بکنیم، گمان خوب درباره خدا. خدا منو دوست داره، بچه های منو دوست داره، زندگی منو دوست داره، برای زندگی من برنامه ریزی کرده، مرشد فرستاده، راهنما فرستاده، معلم فرستاده، مجاهد فرستاده که از ناموس من دفاع بکنم. مجاهد تربیت کردن یعنی چی؟ از مسجد من دفاع بکنن، از روزه و رمضان من دفاع بکنن، از قبله من دفاع بکنن. مجاهد یعنی این که افرادی مجاهد تربیت میشن که ارزش ها را حفظ بکنن برای بندگان خدا. همه نعمت های خدا برای ما و شماست. این طرف و اون طرفت نگاه نکن. و جمله آخر، همه نعمت های خدا شکر می طلبد. عادت نکن نعمت بگیری شکر پس ندید، خیلی خطرناکه. چقدر بد عادت شدیم، نعمت رو بگیریم شکر رو پس نمیدیم. نعمت با شکر با همن. اگر تو نعمت گرفتی شکر پس ندادید، مثل این که نعمت خدا رو وادار کردی با تو کشتی بگیره و تو رقیبش نیستی، کمر تو به زمین میزنه. کسانی که نعمت خدا با شکر فرستاده و وقتی نعمت آمیخته به شکر بشه تو رو تقویت میکنه، قوی میکنه. اما اگر نعمت گرفتی شکرش فکر کردی ضرر داری میکنید. اولاد وقتی از خدا میخواهی با تربیت بخواه، نه اینکه اولاد خوشگل و خوشتیپ و خوشندام و گردن فلان و چشم فلان و رنگ فلان و، چون اگر تربیت نباشه این اولادی برای تو نیست که تو رو سفید بکنه. مال وقتی از خدا میخوای با انفاق، اینا با همنا، اینا دو قلو هستن، مال با انفاق، علم با عمل، اینا همه با همن. اینا رو از هم جدا نکن، مشکل ساز میشه. خیلی گردن کلفتا بودن که فکر کردن کلاه سر خدا گذاشتن، خدا مال آورد یه واشکی گرفتن، بعد شکر مالو نکردن، انفاقشو، بعد کمرشو به زمین زد، غرق در شرابخواری و عیاشی و قماربازی و کمرشونو خورد کرد. خیلی ها فکر کردن علم از خدا بگیرن، جس بگیرن تو جامعه، فلانی عالمه، فلانی فلانه، فلانی فلانه. علم کمر اونها رو خورد کرد، چون که شکر علم رو خارج کردن. شکر علم عمل بود و اخلاص بود. شکر مال انفاق ماله. شکر اولاد تربیت اولاده. شکر ازدواج عفت ازدواجه. هدف از ازدواج عفته. امروزه چرا آمال طلاق داره بالا میره؟ چون قصد عفت نیست. حتی تو مراسم عروسی هم میخوان پوز بدن، تو مراسم عروسی هم میخوان مراسم بی عفتی برگزار کنن، شراب و تریاک و دود و اختلاط و رقص و خواننده های مست و سکران و عروس خانم تو ماشین کردن بوق میزنن، نگاه زن من بکنید تو خیابونا، زن من نمیبینی؟ شما شنیدید خودتون، شما شنیدید که ماشین عروس تو خیابونا رد بشه بوق بزنن، مردمی که با ماشینشون رد میشن بگن نگاه آقا داماد بکنی به بچه هاشون؟ شنیدید؟
بابا نگاه داماد کنید. شنیدید شما؟ همین میگن نگاه عروس خانم کنید. همین میگن نگاه ماشین عروس، ماشین عروس. نمیگن ماشین داماد. ماشین داماد بدبخته. ولی میگن ماشین عروس و نگاه عروس. دلش خوده که صداش کلفته، گردنش کلفته، سیبیلش کلفته. از این دیگه بی افتی بالاتر که ماشین زن تو خیابان آرایش بکنی، تو خیابان تو ماشین بغلت بوق هم بزنی که مردم تماشای زنت بکنن. کسی که راه خودش هم داره میره داره بوق میزنن اینجا. سبحان الله. همه نعمت‌های خدا شکر میطلبه. نعمت بدون شکر تحویل نگیر. اول تمرین شکر بکن، بعد نعمت بپذیر. اول بگو خدایا ظرفیت به من بده، خدایا قدر شناسی به من بده، خدایا قناعت به من بده، خدایا تواضع در مقابل نعمت‌ها، خدایا رفتار و تعامل خوب در مقابل نعمت‌ها به من بده، خدایا ایمان و ظرفیت و کمال به من بده، بعد به من بده. آدم بوده که علم به زمینش زده، آدم بوده که مال به زمینش زده، آدم بوده که حج به زمینش زده. حج به زمینش زده. چند روز پیش یه جلسه بود، ما اونجا بودیم، یکی از دوستان همراه من بود، در که آمدیم بیرون آمدیم گفت که همین تبریک عید قربان دیگه. نمیدونم کجا بودیم، کشتارگاه بودیم. بله کشتارگاه بندر عباس. یکی از دوستان گفت شیخ متوجه شدی اون همون قصابه چه گفت؟ گفتم نه. گفت یه نفر بهش تبریک گفت که تبریک عید تو مبارک و فلان و اینا، حاجی باشه انشالله، حاجی باشی انشالله. دیگه به قصابه گفت حاجی باشی. دیگه وقتی گفتم حاجی باشه رنگش پرید. گفت نه اعوذ بالله. چون تو نظرش اینه که خیلی ها رفتن حاجی شدن، پشت حجشون قایم شدن، دارن افراد رو بدبخت میکنن. بعضی فکر میکنن پشت نمازشون، بعضی میکنن پشت علمشون، بعضی پشت حجشون. هر کسی پشت یه چیزی قایم شده. طرف فکر میکنه چون نماز میخونه باید همه کار بکنه، آزاده. چون که نمیدونم عالمه باید همه کار بکنه، چون که نمیدونم شیخ دین و ناموس مردم دستش، چون که نمیدونم فلانه چون فلانه. همه نعمتهای خدا شکر میطلبد. اول تمرین شکر کن. چطوری وقتی بچه کوچکه بابا اول تمرین دادن راه رفتن یادش میده، بچه دستش رها میکنه. از خدا بطلبیم بچه هامونو تمرین شکر کردن و تمرینشون حرفه‌ای بارشون بیارید. من نمیدونم شما تیم فوتبال دارید، قطعا دارید. چطوری بچه های ما روز 3-4 ساعت تمرین فوتبال میکنن که پاشون با توپ با هم هماهنگ باشه، تو چرخشاشون، تو نمیدونم فلانشون، تو سرعتشون، تو دریبل زدنشون، توپ ازشون فرار نکنه. چطوری فوتبال بازی تمرین حرفه‌ای میخواد که هر روز تمرین بکنیم. شکر خدا تمرین نمیخواد. ما باید خودمون تمرین شکر بکنیم، بچه هامونو تمرین شکر بدیم. از حسادت و تنگ نظری و دیدن تنگی و بخیلی و فلان و تکبر و خودخواهی در بیه. نعمتهای خدا شکر میخواد. درسته خاصیت نعمت خوب بودن، خاصیت نعمت مفید بودن، خاصیت نعمت توانمند بودن، خاصیت نعمت فلانه، ولی بدون شکر فایده نداره که. هر نعمتی یه سیلی هم داره. مثال بزنم، نعمت علم. شما میدونستی که نعمت علم سیلی داره؟ یعنی من برم علم بخونم سیلی میخورم؟ نه. علم وقتی میاد با جهل با همن، 2 نفرن. علم میگه که اگه منو پذیرفتید جهل نمیتونه به تو سیلی بزنه. اگه منو رد کردی باید سیلی جهل رو بخورید. سیلی جهل هم که نه سیلی معمولیه، مشت جهل که نه مشت معمولیه، ناک اوتت میکنه. جهل وقتی سیلی به آدم میزنه سر نمیتونه بلند بکنید.
اگر جهل چیز خوبی بود خدا خودش نمیگفت من اسمم علیمه. شما تو نامهای خداوند جاهل دیدید؟ پناه با خدا، سبحانک. ولی خداوند میگه من علیمم. تو نامهای خدا احمق دیدید؟ سبحانک یا رب. میگه من حکیمم. کسی که علیمه و حکیمه دوست داره که دوستش احمق و جاهل باشه؟ اصلا دوست داره که بندگانش جاهل باشن بعد لذت ببره؟ من میخوام تعریف بابام بکنم پیش بچه هام. بابای من از دنیا رفته. من پسرش بودم، خدا رحمتشون بکنه مردگان ما و شما. حالا میخوام به فرزندانم که نوه حاجی پردلن تعریف بکنم که بابا بزرگتون چطوری بود، کی بود. اگر خدای نکرده بابای من یه دزد و راهزن و کلاهبردار و شرابخوار و معتاد و خلافکار بود، این زبان من باز میشه که تعریف بابا بزرگ جلو بچه‌هاش بکنم؟ چی میخوام به بچه‌هام بگم؟ ولی وقتی بابام با زیایی دوست بود، مهمان نواز بود، علما رو دوست داشت. اگر بابای شخصی عالمه، خیره، بحث بابای من نیست. بحث اینه که تو میتونید به بچه ها تعریف بکنید. بچه ها از تو میخوان بابا درباره بابا بزرگ به ما تعریف بکن. ما بابا بزرگ رو ندیدیم. وقتی ما به دنیا آمدیم بابا بزرگ از دنیا رفته بود. تو میتونی به بچه ها بگی بابا بزرگ شما شیخ الاسلام منطقه بود، بزرگ منطقه بود، انسان خدومی بود، انسان خیرخواهی بود، پروفسور بود. اینم تألیفاتشه. شیخ سلطان علما میتونه تعریف باباش بکنه. شیخ سلطان علما میتونه تعریف باباش بکنه. هم شهادت میدن. کاری نکنیم که فرزندان ما اگر که ازدواج کردن بچه هاشون ازشون سوال کردن که بابای تو چی بوده بابا، درباره بابات به ما بگو، زبانش لال بشه نتونه بگه. بلکه با افتخار صحبت بکنه. همه نعمتهای خدا شکر میطلبد. تمرین شکر کردن. من بارها گفتم باور کن مادر بچه‌شو تربیت میکنه، شوهرشو تربیت میکنه، مردشو تربیت میکنه. تربیت تشکر، ولی تشکر از کی؟ از خودش. چقدر ظلمه که انسان بچه‌شو تربیت بکنه که از خودش تشکر بکنه، از خدا تشکر نکنه. وقتی مادری یا زن خانه‌داری غذایی یا شیرینی یا کیکی درست میکنه، میذاره سر سفره، اگه مردش خورد، اگه دخترش خورد، اگه پسرش خورد، اگه پدرش خورد، اگه خواهر و برادرش خوردن، همه میگن زن دست درد نکنه، عجب خوشمزه بود، خیلی ممنون. بچهش میگه مامان دست درد نکنه، خیلی خوشمزه بود. ناکو چه خوردم؟ اگه خوشمزه بود این همه نمیخوردم. مادرم شاد میشه، روح شاد میشه، بچهش از این تشکر کرده، زحمتش به هدر نرفته. حالا یک شوهری بر بگرده تو ذوق همسرش بزنه، اینطوری غذا درست میکنن؟ چه بدبو! این غذا جلو من گذاشتید؟ بریزش تو آشغال. این چه فاجعه ایه؟ پسرش هم از یه طرف، دخترش هم از یه طرف، دهن به اون غذا نزنن. میدونی چه فاجعه ایه؟
باید بچه هامون رو تربیت بکنیم تمرین شکر، از خدا هم تشکر بکنن، اول از خدا، یعنی نماز و روزه و علم و قرآن و سنت و اخلاق و قربانی و حج و اینا ارزش یک کیک ندارن که از خدا تشکر بکنیم. خدای از این که برای ما قبله قرار دادید، از این که برای ما ایمان و توحید و عقیده و علم و تقوا و ارزش و عفت و اخلاق قرار دادید، از این که تو فکر آبروی ما بودید، از این که تو فکر تربیت بچه های ما بودید، از این که برای ما معلم خیر و هدایت فرستادید، خدای از تو تشکر میکنیم. بچه همون رو تمرین بدیم. هر طوری تمرینشون دادیم بچه های ما با توپ پرواز میکنن، میرقصن. کاری بکنیم که بچه ها رو با ادب و شکر خدا و تشکر از خدا سبکشون بکنیم که بتونن بال بگیرن، اصلا عروج بکنن. امشب من خیلی خوشحالم چون قبل از آمدنم به اینجا تو جشن حافظی 2 تا دخترای شما شرکت کردم. اگر این فرهنگ جا بیفته، اولین کسی که حفظ قرآن تو منطقه مد کرد تو این سالهایی که ما یاد میدیم شیخ زیایی بود رحمت الله علیه. تنها حافظ 3 تا استان بود تا جایی که من اطلاع دارم. قبل از من نمیدونم، شاید کسان دیگه هم بودن، ولی یه چیز نادری بود. یعنی کسی میتونه اهل این منطقه باشه، حافظ قرآن باشه. حالا که دخترای ما دارن حافظ میشن، اگر کسی حافظ قرآن بشه ظرف 2 سال حداقل 200 بار ختم قرآن کرده، یک آیه رو 200 بار خونده، هم برای حفظش هم برای تکرارش و نگهداریش، چه تو نماز چه تو بیرون از نماز. میدونی ثواب حسنات 200 ختم قرآنی که یک دختر یک پسر ظرف 2 سال حافظ بشه؟ من میگم 200 بار، شاید 500 بار. یک نفر حافظ بشه 200 بار یک آیه رو بخونه، یعنی 200 تا ختم بکنه. میدونی چقدر ثواب داره؟ 600 و خورده میلیون حسنه. هر ختم قرآنی 3,210,000 حسنه است. یک ختم قرآن از الفش تا یاش، از حمدش تا ناسش 3,210,000 حسنه. حالا کم و بیش دیگه، حالا هر حرفی 10 حسنه، 321,000 حرف. دو تا دختر تو شهر شما فقط تو این فضای کوبه‌ای کلمات قرآن رو تو هوا فرستادن. بعضی دود سیگار تو هوا میفرستن تو شهر شما، بعضی دود فتنه و غیبت و نمامی و دروغ و چیزهای دیگه. نفسشون هم آلوده است، نفس یک حسود، نفس یک بخیل، نفس یک معصیتکار، نفس یک سیگاری و قلیونی. ولی این 2 تا دختر نفسشون که پخش شده تو فضای کوبه‌ای 6,600 خورده آیه بوده. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند کسی که پیاز میخوره و سیر میخوره نزدیک مساجد ما نشه. تا چه برسه که سیگار میکشه. عطر قرآن این فضا رو، این کوبه‌ای رو عطرآگین کردن. برید از خدا تشکر بکنید و اصلا روز جمعه ازشون تقدیر و تشکر بشه. این 2 تا تاج محبت خدا رو سرشون گذاشتن توسط فرشتگان خدا. قرآن تاج محبت خداست، یعنی خدا باید دلی رو
حتما نیتشون پاک بوده، نیت پدر و مادرشون، بزرگانشون. خیلی حرفای امروز دخترای ما دارن حافظ میشن. پدر و مادرش بیامرزه شیخ زایی که فرهنگ حفظ قرآن و تفسیر و علم و زنها به مسجد میان، مکتب خانه سالن پر بودن. همه نعمتهای خدا شکر میطلبد. تصور بکنی شکر چه خاصیتی داره. رمز قوت هر نعمتی شکر نعمته. تلاش نکنی که نعمت دور خودتون انبوه بکنید، تراکم نعمت. نه، ما الان داریم تلاش میکنیم از هر طرف نعمت دور خودمون جمع بکنیم. 20 تا مغازه، 20 تا ماشین، 20 تا فلان، 20 تا فلان، 20 تا ویلا، 20 تا. یه نعمت داشته باشید، تمرین شکرش بکنید، قوت اون نعمت 100 تا نعمت دیگه براتون میده. لئن شکرتم لازیدنکم. اما لئن کفرتم، هر چی جمع بکنید وقتی کفران باشه نمیمونه. میلیونرهای ورشکست رو زیاد دیدین، اما خیرین ورشکست ما ندیدیم. جناب شیخ شنیدید؟ فلانی کار خیر میکرد ورشکست شده، مگر اینکه تو محاسبات تجاریش اشتباه کرده یا سادگی به خرج داده. ولی من از آبا و اجدادم نشنیدم که فلانی کار خیر میکرد، انفاق میکرد، کمک یتیم میکرد، فلان میکرد، کمک فقیر میکرد و ورشکست شد. ولی فلان میلیونر 100 تا میلیونر بود، عیاشی کرد، قماربازی کرد، شرابخوری کرد، زنا کرد، ورشکست شد. تا دلت بخواد. تعز من تشاء و تذل من تشاء، تؤتی الملک من تشاء و تنزع الملک من تشاء. بعضی موقع تو پتنگ میدونی چیه؟ پتنگ پدر و مادرت میامرزه دیگه بخشه. تو پتنگ پیرزنها بعضی موقع چیزهای خوبی پیدا میشه. شاید با معیار حدیث و نمیدونم فلان دیگه کمی سند مندش و اینا، ولی معناش درسته حتی که خودشون ساخته باشن. یه دوستی داریم عالم نیست، اما تو همین پتنگا از این یه روزی جایی میرفتیم، دوشه یه داستان به تو تعریف بکنم، اصلا اشکال نداره ولی یه سند چیزی داشته باشه بالاخره. گفت حالا من تعریف میکنم، اگه اشکال داشت تو روایت نکن، اگه معنیش با قرآن و سنت تناقض داشت تو روایت نکن. گفتم بفرما. گفت که مادر بزرگم یه داستانی مثل که درست کردن حالا، ولی برگرفته از معانی قرآن و سنت. اینطوری درست کردن ساختن که یک پادشاهی بود، یه وزیری داشت. یه روز به وزیرش گفت که جناب وزیر 3 تا سوال ازت میکنم، اگر 3 تا سوال جواب دادی این لباس وزارت مال تو وزیر منید، اگه جواب ندادید از وزارت کنسل، تو دیگه شایستگی وزیر بودن من ندارید. جناب وزیر گفت که خب جناب پادشاه 3 تا سوالت چیه؟ گفت 1 2 3 خدا چه میخوره؟ خدا چه میپوشه؟ خدا چه کار میکنه؟ خدا چه میخوره؟ خدا چه میپوشه؟ خدا چه کار میکنه؟ وزیر مات شد. گفت 2 ماه هم فرصته، 4 ماه فرصت، 6 ماه فرصت، جواب پیدا کن. از هر کسی هم سوال میکنی قبوله، تو جواب بیار. برو پیش علما، برو پیش حکما، برو پیش فلان، برو هر جای میری. وزیر رفت خدمت علما، اون طرف. بعضی موقع یه جنسی تو نمایندگی نیست، تو کارگزاری گیر میاد، تو همین دکه ها گیر میاد. شاید یه عالمی ذهنش نرسه توی این معما، ولی میبینی یک انسان ساده‌ای که فکر میکنن این ساده است و فلان، همون راحت میفهمه. هر طرف سوال کرد جواب پیدا نکرد، اجلش هم داره تمام میشه.
یه غلامی بود تو قصر بود، میگشت برده بود، دید که وزیر خیلی محموم و مغموم و چهرش و رنگش پریده و گفت ببخشید جناب وزیر مشکلی پیش آمده. همیشه سلام میکرد، حوالش یه غلام دوست داشتنی بود برای وزیر. گفت برو. نه دست به دلم نذار. ولش نکرد، دوستش داشت. گفت 3 سوال پادشاه از من کرده جواب میخواد. گفت میتونی سوالا بگیری؟ گفت تو از این عالم و فلان سوال کردم جواب ندادن. گفت حالا تو بگو، شاید بالاخره من از یه جای شنیدم. گفت خدا چی میخوره؟ گفت این که خیلی آسانه. خدا چی میخوره؟ خدا غصه بندگانش میخوره که چرا ازش فراری رو به خدا نمیگن. خدا غصه بندگانش داره، بس شب و روز غصه بندگانش. این معنی قرآنی داره یا نه؟ 1/3 باقی مانده شب پیامبر چه فرمود درباره خدا؟ هل من تائب ينزل ربكم الى السماء الدنيا في الثلث الاخير من الليل او كما قال صلى الله عليه وسلم فيقول او فينادي هل من تائب توبوا الى الله جميعا التائبون العابدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. التماس داره میکنه فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي إذا سألك عبادي. خداوند به پیامبرانش گفته صلی الله علیه و سلم که بندگان من راهنمایی بکنید تا بیان پیش من، تا من بیامرزمشون. وزیر نفس راحتی کشید، دست زد پشت کمر برده، گفت جزاک الله خیر. جون گرفت. خدا غصه بندگان فراریشو میخوره که چرا از خدا فراری هن. در جای دیگه خدا گفته ففروا الی الله، به طرف خدا فرار کنید، از خدا فرار نکنید. خدا هیولا نیست، وحشی نیست، عقده‌ای نیست. خدای ما، خدای ما یک پارچه مهربانه، رحمان و رحیم و ارحم الراحمینه. اسمش توابه، اسمش غافره، اسمش غفوره. گفت غلام هر چی میخوای بهت میدم. جواب سوال دوم خدا چه میپوشه؟ گفت این که خیلی آسونه. خداوند ستار عیوب بندگانشو میپوشونه. بندگان خطا میکنن، میلغزن، وقتی گناه کردن عورتشون مکشوف میشه. فکر نکنید که تو کاپشن پوشیدی و نمیدونم کت شلوار پوشیدی و لباس کلفت پشمی عربی پوشیدی دیگه عورتت مکشوف نیست. هر گناهی سبب میشه کشف عورت بشید. مصداق قرآن داره. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. میگه بابا آدم و ماما حوا وقتی که از اون درخت ممنوعه خوردن لخت شدن. بدت لهما سوآتهما وطفقا، و تلاش میکردن با برگ درخت خودشون رو بپوشونن. هر کسی معصیت خدا میکنه لخت در نظر خلایق، چه در نظر انسان ها چه پوشیده باشه. باور کنی مرغ و خروس هم بهش میخندن یا براش اشک میریزن. اصلا فکر نکنی معصیت خدا میکنی. گوسفندا دارن رد میشن، اونا احساس دارن. با زبان بی زبانی گوسفندا به معصیت کار میگن دنیای ما را خراب کردی، برکت از زندگی ما بردی، آرامش رو از ما گرفتی، یالا توبه کن. باور کن گوسفندان هم میگن. چرا در نماز استسقا سنته که گاو و گوسفند و شتر رو همه رو ببرید تا به خدا بگید که ای خدا به خاطر این گوسفندا و گاو و شتر و مرغ و خروس و این طفل معصوم، بچه های معصوم و طفل معصوم و اطفال به ما رحمی بکن. معصیت ما خیر و برکت از اینها برده. سنت اینا که تو نماز استسقا و قبله دعا
گله حیوان هم با خودت ببری. اگه به ما رحم نمیکنه ای خدا، اگر ما گناهکاریم، اگر ما لیاقت رحم نداریم، به خاطر اینها توجه هم به ما بکن. وزیر به برده گفت که به غلام که خدا چه میپوشه؟ گفت خدا عیوب بندگانش را میپوشد. 100 بار پرده دری میکنید خدا. بعضی موقع دعوا میشه بین خدا و بنده. بنده میخواد پرده رو پاره بکنه، خدا به زور نکن. باور بکنید بعضی دیگه به زور پرده رو پاره میکنن و اونا دیگه خداوند بهشون توجه نمیکنه. آیا تو این اونایی که 70 سالشونه، 80 سالشونه، 60 سالشونه، از زمانی که بالغ شدن تا امروز، این که به نوارتون بر بگردونید عقب، نوار، تو این زندگی 50 سالتون که بالغ شدید نگاه بکنید، تو این 50 سال چند بار فاصلتون تا بی آبرویی که آبروتون بره همش چند سان بیشتر نبود خدا پرده انداخت. امروز اینجا آبرومند محترم نشستید، مردم با دید احترام بهتون نگاه میکنن. هر کسی خودشو بهتر میشناسه. بل الانسان علی نفسه بصیره ولو القی معاذیره. اگر تو امروز محترم هستی به خاطر که خدا ستاره. باور کن اگر نه ما محترم نبودیم اینجا. اصلا یه چیز دیگه بگم، علما میگن اگر گناه رنگ داشت و گناه بو داشت خیلی مشکل بود. اگر گناه رنگش هسته، رنگ، و این رنگش مردم میدیدن، و گناه بو داشت و مردم بوشو استشمام میکردن، باور بکنی نمیتونستیم تو رو هم نگاه بکنیم و در وقتی از کنار هم رد میشدیم با چشم میبستیم رو بر میگردیم در بینیمون هم میگرفتیم. چقدر این جمله عاطفی است. چند بار اگه تکرار بکنید بی اختیار گریه میکنید. اللهم انت ربی، پروردگارا تو رب منیت. اللهم انت ربی، پروردگارا تو رب منیت. معنیش اینه که من غیر از تو هیچ خدایی ندارم، اما تو غیر از من بندگان دیگر دارید. پیامبر صلی الله علیه و سلم در جای دیگه میفرمایند در اذکار صبح و شام، هر روز صبح که نماز صبح میخونید سنت است که 3 بار بگی رضیت بالله ربا، راضی و خوشنود شدم و دلم شاد خوشحاله که تو رب من باشید. من غیر از تو نمیپسندم، من غیر از تو نمیپذیرم، من غیر از تو دوست ندارم. بله دوست دارم کسانی که تو دوستشون دارید، دوست دارم عملی که تو دوست دارید، همش خلاصه میشه در دوستی تو. چقدر زیباست. به ربی غیر از تو راضی نمیشم، دلم آرام نمیگیره، احساس ناامنی میکنم. این نام توست که من آرام میکنه. الا به ذکر الله تطمئن. هر وقت معصیت تو کردیم، از تو فاصله گرفتیم، دلمون در اختیار کسی دیگه گذاشتیم، غیر از تو احساس ناامنی کردیم، دچار افسردگی شدیم، پریشان شدیم، مضطرب الحال شدیم. الله، یه بار دیگه بگم الله.
از جان و دلت بگو الله. این پسرمون امروز خیلی منو تکون داد. بلند میشی گستم این دعا بکنید یک عالم فرزانه بزرگ باشه، یکی از رهبران جهان اسلام و جامعه انسانی و بشری باشه. این بعد از سلام آمد سر صورت منو بوسید، اصرار میکرد که دستم ببوسه. هر کاری کردم میگفت بذار دستت ببوسه. اینا کوچکان بزرگن، خانواده خوب تربیتشون کرده. من نمیدونم اسمش کیه، از کجاست، برای من مهم نیست. بچه های کوچکتون بیارید تو مجالس خوب، مجالس بزرگان، جاهای خوب. بشین پسرم بشین. رضیت بالله ربا. با دلت بگو، شاد باشه، دلت شاد باشه که خدا توشه. شکر خدا بکنید که الله مال همه است بدون استثنا. اگر الله ما رو یه قشر خاصی بود چه کار میکردیم؟ دنباله سید الاستغفار لا اله الا انت، هیچ معبودی به حق نیست به جز توی پروردگار. اعتراف دوم، چقدر خدا این اعتراف رو دوست داره. بعد میگه خلقتنی. این ترتیب این کلمات نگاه کن چقدر زیباست. بعد که میگه اللهم انت ربی، تو رب منی. بعد میگه لا اله الا انت. بعد میگه خلقتنی. سبحان الله، تو مرا از عدم به وجود آوردید. خلق ایجاد بعد از عدمه. تو اجازه دادید من ایجاد بشم. تو اجازه دادید بعد از این که منو از عدم به وجود آوردید دلم محلی باشه برای دوست داشتن تو در اونجا بگیرید. تو به من اجازه دادید که رو به تو بیستم. تو به من اجازه نماز خوندن دادید، تعظیم در مقابل خودت دادید، تو اجازه شکرت دادید، تو به من اجازه پرستشت دادید. باور میکنی که هر مسلمانی اجازه پرستش نداره؟ حتی مسلمانه ولی اجازه بندگی نداره. خیلی از مسلمان ها شراب میخورن، ظلم میکنن، حرفای کفر میزنن، نماز نمیخونن. اون داستان اون غلام به شما گفتم که از کنار مسجدی با مالکش میگذشت. اون غلام سیاه پوست اجازه خواست که اجازه بفرما سرورم، من لحظاتی برم در مسجد خانه خدا. گفت برو ولی دیر نکن. اون مالکش بیرون در ایستاد. این غلام دیگه وقتی وارد مسجد شد فکر کرد که تو بهشته. وقتی که وارد راز و نیاز و با رب العالمین شد از خود بی خود شد. اون اربابش از بیرون صداش زد ای غلام زود باش بیا، خیلی دیر کردی، چرا نمیاید؟ این غلام از داخل مسجد صدا زد ارباب نمیگذارن من بیام، اجازه نمیدن من بیام. گفت مالک تو منم. کی اجازه نمیده؟ گفت همون کسی که به تو اجازه نمیده پا تو خونش بذارید. به من اجازه نمیده که بیام بیرون. اون مالک دل منه. احد بلال یادتونه؟ احد احد. شکر خدا بکنید خدا به شما اجازه بندگی داده. خلقتنی و انا عبدک، و من بنده تو هم و من بر عهد و پیمان تو به اندازه استطاعتم پایبندم.
به نعمتهای تو اعتراف میکنم، دنبالشه. هر نعمتی در من و خانواده هست از جانب توست. و ما بکن من نعمت فمن الله. و به تقصیرات و خطاهام هم اعتراف میکنم. اعتراف دوم، فاغفر لی اعوذ بک من شر ما صنعت. به تو پناه میبرم از شر اعمال زشت و پلشتی که انجام دادم. ابوء لک بنعمتک علی و ابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. پس بیامرز چون آمرزنده‌ای جز تو نیست. راضی شدم که تو رب من باشید و اسلام دین من باشه و پیامبر صلی الله علیه و سلم نبی و رسول من باشه. این اعترافات خیلی عالیه، آدم آرام میکنه. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. خداوند دو چیز به ما داده. یکی عقل داده که فکر کنیم، مثبت فکر کنیم، زیبا فکر کنیم، مفید فکر کنیم و از خدا بخواهیم که استعداد و هوش ما را افزایش بده. این دعا خیلی دعای خوبیه. در حق هم دعا بکنیم که خدایا استعداد و هوش ما را شکوفا بساز، افزایش بده تا چیزها اونطوری که هست ببینیم و بفهمیم. این خیلی دعای خوبه. در حق فرزندانمون دعا بکنیم، دست به سرشون بکشیم، خدای استعداد و هوش بچه های ما را شکوفا بگردان، افزایش بده تا حقایق اونطوری که هست ببینن، عظمت و بزرگی تو اونطوری که هست پی ببرن، درک صحیح از کلام رب العالمین داشته باشن، از دین داشته باشن، عبادتشون تقلیدی و کورکارانه نباشه، عبادتشون بر مبنای علم و معرفت و دانش و شناخت و آگاهی باشه. اسلام دین تقدسگرایی نیست. مولوی ها و علما حق ندارن و آخوندا مردم رو در جهل و بیسوادی قرار بدن که ازشون پیروی بکنن و بر اونها مسلط باشن. ما باید دین خدا اونطوری که هست به خاطر خدا یاد مردم بدیم. حتی اگه مردم دین خدا رو یاد گرفتن احترام ما نکردن اشکالی نداره. اجازه ندید کسی دستتون ببوسه. در هر جایگاهی که هستید، هر شیخی که هستید، ما وظیفه داریم که بندگان خدا رو به خدا وصل بکنیم، نه به خودمون. قرار نشده ما خدای دیگر بشیم. احترام و محبت جای خودش. اما تقدسگرایی در اسلام سبب استبداد دینی و مذهبی میشه. مرید و مراد درست میشه، دین تعطیل میشه، خرافات در جامعه چه؟ زیاد میشه و اسلام دین خرافات نیست. امشب ما جمع شدیم که تبدیل بشیم. کشور ما تنوع مذهبی داره، تنوع قومی داره، ولی بالاتر از همه ما مسلمانیم، بنده خدا هستیم. شافعی به حنفی توهین نکنه، حنفی به شافعی توهین نکنه، حنفی و شافعی سنی به شیعه توهین نکنه. اگر دلیل داری مطرح کن، همدیگر رو دوست بداریم. کشور مال همه است، مال شیعه هست، مال سنی هست، مال مسلمان هست، مال غیر مسلمان هست. این کشور مادر ماست، وطن ماست، بالاتر از همه اسلام همه چیز ماست، پدر و مادر ماست. اگر کسی اشتباه میکنه تذکر بدیم، خیلی محترمانه. فرهنگ همزیستی، اینجا بلوچ هست، کرد هست، مهاجر افغان هست، بنگالی هست، بندری هست، ترک هست، عرب هست، شیعه هست. من به برادرها و خواهرای شیعه هم گفتم وقتی میاد اینجا تو قیام مهرتم با خودت بیار، دستم ندن، کسی حق نداره چپ چپ بهش نگاه بکنه. اگر پید برد که این مهر نباید بذاره، اون موقع خودش نمیذاره. ما خیلی از خواهرها و برادرای شیعه داریم تو این مجالس میان، دوستشون داریم، از صمیم قلب دوستشون داریم. رفتار بعضی از افراد مانع نمیشه که همدیگر رو دوست بداریم. اگر من اشتباه کردم این مانع نمیشه، این اشتباه شخصی منه.
قومیت های زیادی تو کشور ما هست ولی همه مسلمانن. این قومیت ها مانع نشه که ما به هم نرسیم و همدیگر رو سیراب نکنیم از عاطفه های زیبا. دنیا میدانی است برای به نمایش گذاشتن هنرهای زیبا، عاطفه های زیبا، مهرورزی. همدیگر رو دوست بداریم، لذت ببریم از دوست داشتن همدیگر. اگر نیاز به نصیحت پیدا کردیم، هر کسی حرف خیر زد اونو بپذیریم. نگاه کن چی گفت، نگاه نکن کی گفت. ما اینجا نیامدیم که فقط نماز تنها بکنیم، آمدیم که قرآن رو بفهمیم. سه تا رابطه وجود داره در قرآن، سه تا رابطه وجود داره. یک رابطه با رب العالمین، با خالق، مبناش توحیده. خرافات و شرک تو زندگیت نباشه که در بدرت میکنه، بیچارت میکنه، مفلست میکنه، ضعیفت میکنه، زمینگیرت میکنه. قل هو الله احد. چند تا سوره دیگه مونده که قرآن ختم بشه. کم کم احساس میکنیم که این آخرین عهد ما با کلام رب العالمین. امشب و فردا شب چهارشنبه عیده. رمضان هر سال میاد اما من و تو شاید تکرار نشیم عزیزم. امشب مال من و شماست. امشب هم دیگر رو حلال بکنیم، رابطمون رو مستقیم به عرش خدا وصل بکنیم. الله دل داده که دوست بداریم و اولین ذاتی که باید دوست بداری خودشه که دل داده، دوستی رو درش گذاشته، محبت تو دل گذاشته. الله هیولا نیست. الله رب مهربانه. خوشبختی کجاست؟ این سؤاله. یه روزی یک شبکه تلویزیونی یک میلیاردر رو دعوت میکنه. یک شبکه تلویزیونی یک میلیاردر رو دعوت میکنه، ازش سوال میکنه خیلی خوش آمدید، زیباترین و شگفت‌انگیزترین و لذت بخشترین قسمت زندگی تو چیه؟ خوشبختی تو الان یعنی چی؟ بعد این شخص میلیاردر جواب مجری میده که من 4 مرحله زندگی رو گذراندم، تو 3 مرحلهش سعادت ندیدم، اشباع نشدم، ارضا نشدم، احساس سعادت نکردم. مرحله اول جمع‌آوری مال، ثروت، رصید بانکی به اوج رسیده، نمیتونم بشمارمش. فکر میکردم که جمع مال و املاک سعادته، خودمو خسته کردم، جمع کردم، باید نگهبانی بدم. دیدم که منو ارضا نمیکنه. منتقل شدم به مرحله دوم، رفتم رو عتیقه، گفتم عتیقه بخرم، چیزهای قدیمی بهش میگن عتیقه. میدونی عتیقه چیه؟ ایمان عتیقه هست، گنج ایمانه. کلی عتیقه، مخطوطات، دستنوشته ها، ظرف های قدیمی و جمع کردم. ای نگاه میکردم کلکسیونی از عتیقه های متنوع دنیا. هر روز رد میشدم جلو قفسه ها، ویترین ها نگاه میکردم، دیدم نه اینم منو ارضا نمیکنه. منتقل شدم به سومی، ویلاهای زیبا و جذاب تو زیباترین جزیره های دنیا، تو جزیره موریس، زیباترین جزیره دنیا. مالدیو، زیباترین جزیره مرجانی دنیا و بزرگترینش تو اقیانوس هنده.
کشتی‌های آنچنانی، هواپیماهای آنچنانی، هلیکوپترهای آنچنانی، باغ‌های آنچنانی. فکر می‌کردم که سعادت، دیدم که نه. یک روز منتقل شدم به مرحله 4. یک روز بهم زنگ زدن که یه دعوتنامه هست، میخوان شما رو دعوت کنن. 3 مرحله گذشت، ارضا نشد. مرحله 4 دعوتنامه آمد برام از مدرسه معلولین، بچه‌های معلولی که پا نداشتن، فلج بودن. دیگه رفتم دنبال سعادت، دیگه رفتم. وقتی رفتم که همه بچه‌های معلول 100 تا نشستن، بعد یکی از این معلولان بلند شد تشکر از من کرد از این که دعوت پذیرفتید به مدرسه معلولین بیاید. گفت من به نمایندگی یه تقاضا دارم، 100 تا صندلی میخوام برای این معلولی. صندلی کم داری؟ بگی دستور دادم 100 تا صندلی آماده بشه براش. راز خوشبختی کجاست؟ بهشت کجاست؟ دیگه قبول کردم 100 تا صندلی براشون خریداری بشه. وقتی که جلسه تمام شد میخواستم برم، یکی از همین دانش آموزای معلول زد پامو محکم گرفت، پنجه زد پامو محکم گرفت. خیلی میگه معذب شدم که اصلا رها نمی‌کرد. بعد خیره شد تو چشمان من، روشو بر نمیگردون، حلقه زده بود درست تو چشمان من. مثل این عزیزی هر کاری کردم دستاشو گرفتم، بلند شو پسرم اجازه بده پامو بلند بکنم، طوری گرفته بود خیره. گفتم چیزی لازم دارید پسرم؟ دیگه خیلی با آرامی دستشو باز کردم، بلندش کردم، گفتم پسرم تقاضای دیگه دارید؟ بگید کلر میخواید، چی میخواید؟ میدونی چی گفت؟ گفت نه ما تقاضای دیگه نداریم، فقط دعا میکنم که وقتی با هم رفتیم تو بهشت خدا، اونجا جلو خدا تو بهشت خدا از تو تشکر میکنم. به خاطر این 100 تا صندلی که برای بچه‌های معلول آوردیم. وقتی رفتیم با هم تو بهشت خدا، اونجا جلو خدا اجازه داشته باشم از تو تشکر میکنم که این آقا تو دنیا توجه کرده به معلولین، 100 تا صندلی برای معلولین خرید. خیلی وقت بهشت اینجاست، ما غافلیم. برادر و خواهرای عزیز، در حق خودتون بخیلی نکنید. یک توبه جانانه لازم است. امشب توبه جانانه که این توبه اونقدر قدرت داشته باشه که ما را یاری بکنه تا فردوس خدا، نه برای 1 سال و 1 ماه و 2 ماه و 1 سال. و آنچنان توشی از این رمضان و این شبها بگیریم که 1 عمر در دنیا و آخرت ما را چه همراهی بکنه. تزودوا فإن خیر الزاد التقوی. از آن ما نماز وتر میخونیم، اون چند سوری که مونده تو نماز وتر خونده میشه. بعد از دخول رکعت سوم که بالا آمدیم، برادر مصدق دعای ختم قرآن. دلتون حاضر باشید، آمینتون هماهنگ و منسجم باشه. در حد ربع ساعت 20 دقیقه دعای ختم قرآن میکنه، دعا میکنه، دعاهای جامع کامل متوقف کامل. دلتون همه حاضر باشه، هم برادران هم دعایی که به در دنیا و آخرت کنه. همه با هم منسجم آمین بگیم.
صداتون بیش از حد بلند نکنید با گریه. کسی باید تشکیل میریزه ناله‌ای بکنه در حد معقولش، اما خواهرها اون طرف کنار ساحل هستن، صداشون رو بلند نکنن، رعایت کنن. خدا بنده های ما و شما آگاهه اون چیزی که صلاح دین و دنیا و آخرت ماست. خدا امشب به ما ازش بخواهیم. این کامل‌ترین دعاست. خیلی وقتا ما دعا کردن بلد نیستیم. خدایا از دلهای ما آگاهه اون چیزی که میتونه صلاح دین و دنیا و آخرت ما و خانواده و فرزندان داخل شه اون عنایت کنه. ایضا مسئولم که جا کمه، اما دل ما جای حبیبی ما رو داره. بعضی از خواهران خیلی خواهران ساحلن خوشحال پرستش میکنن. یادتون نره که در یکی از رمضان‌ها پیامبر صلی الله علیه و سلم خواب که بر آب یه ذره سجده میکنه. خوب دقت بکنید. در نماز صبح بارندگی شد، پیامبر سر به سجده بود تو محراب، تو سقف مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم همه درخت خرما و حصیر و شاخه‌های نخل چکچک بارون، قطره‌های بارون می‌زدید تو محراب. وقتی پیامبر به سجده رفت بر آب و گل سجده کرد. پیشانیش علیه السلام جان گل می‌ریزید. مهم نیست که داخل مسجد تا شده بیرون تو کوچه تو حیاط کنار ساحل